نەسووتێ جەرگی دایکی ئەژارێ خوێنی لاوان لە چێنگان دەچۆڕێ دێتە خوارێ خوێنی لاوان لە چێنگان دەچۆڕێ دێتە خوارێ کێڵی شەمشەمە کوێرە با وڵاتی من فێرە کێڵی شەمشەمە کوێرە با وڵاتی من فێرە شەرمە بن دەستی ئەستن بڕیارێک بدەن دێرە شەرمە بن دەستی ئەستن بڕیارێک بدەن دێرە ئەوەی هەرزانەشینە ئەم وڵاتە وێرانە ئەوەی هەرزانەشینە ئەم وڵاتە وێرانە ماڵ بە ماڵی ڕووخەوە کراوەتە بەندی خانە ماڵ بە ماڵی ڕووخەوە کراوەتە بەندی خانە نابۆ ترس و دوودڵی ئەمە ژین نییە ژانە نابۆ ترس و دوودڵی ئەمە ژین نییە ژانە تا ئێمەوە بێدەنگ بین دوژمن سواری سەرمانە تا ئێمەوە بێدەنگ بین دوژمن سواری سەرمانە ونال تمام جهان اردو لکولر بران لروجتن همیشه خون و گیان خویاندان من کوری رو جلاتم کردستان ولاتم نزالی کرماشانم تاق وسانە نەماواتم ریشەدارە نژادم بەدینیە وەزاتم سەربەرزم جوورە پڕاو من لە زەوانم وادم زمانە منە کوردستان گیانە منە وەی خاکە افتخارکەم کای هورسوانە منە پایتەختم کرماشانە
پایان است. شیران است بردش خیمان بر بوکینت آغاز پایان است آغاز پایان است این آغاز پایان است. شیران است بردش خیمان بر بوکینت آغاز پایان است آغاز پایان است این آغاز پایان است. شیران است بردش خیمان بر بوکینت آغاز پایان است آغاز پایان است این آغاز پایان است. شنو ای شاوری تام جلاسی آزادید باش مهاباد یادگار کی کمر سر باستید پیروز ای سنا حال پشت کی سقزو مکریم ام جوره خویناوی نابید برنجی بر خودن هتاوی دبید
کرماشاو ئیلاوم دیوان دەڕە سەقز پیرۆستان بێت بەرجی کورداویەتی بیجاوڕ قوڕوە ورمێ مەریواونی دوازدە سواورە تیکاو ئەی ساوین قەڵاو هەڵەموتی بەرزی وڵاوت شاودیتەن شاودی ماونە خەمتاون خەم ماونە ڕاوپەڕە ڕاوسڵەکە ئەی جوان ڕۆ و جاوفاویەتی ڕاوپەڕە زەهاوی نوێنگەی هەتاو پاوە ئەماونە داورەکەی ئاهوراو کاومێرەن سەنگەری پەنج
هرگیز نامرم هەڵۆ ئاساژیاوم بەرەولود کایافڕم با بزانم دژمنانم بەستێ خاکم گەوهەرە بۆ ئازادی وڵاتم لە کاروان نابڕم نامری نامری تۆ قەڵای خۆڕاگری چاومدایە وەکو لافا و بێتە خوار هاتە ڕۆژی ئازایەتی فلمێ چاوێم ناسڕم نامری نامری تۆ قەڵای خۆڕاگری تەنورم ناکوژێتەوایە باوەڕم بابای ئازادی نەبێ بە هیچ بایەک ناگڕم ئەی نیشتیمانم ڕوح و جانم هەر بە فیداتە کەفنی ئاڵای شەهیدان نەبێ کەفن بۆ خۆم ناکڕم نامری تۆ قەڵای خۆڕاگری گەرچی تووشی ڕەنجەڕۆی و حەسرەت و دادم ئەمێن قەت لە دەست ئەم چەند خەسم ڕانا بەزێ واردم ئەمێن گەرچی تووشی ڕەنجەڕۆی و حەسرەت و دادم ئەمێن قەت لە دەست ئەم چەند خەسم ڕانا بەزێ واردم ئەمێن من لە لۆمە و تانە و زنجیر و داربانم نییە لەبم کەن بکوژن هێشتا هەڵم
از کرانه کن تا هنوز گفتم تو تشنگان عرب در میزان گفتم تو دایه به لب رمضان گفتم تو آزایی سرودت لب به لب میرسد فردا شد خورشیدم شب به شب میرسد لم وڵاتە بارانی خوێن نەبارێ ڕۆژنیا لەم وڵاتە بارانی خوێن نەبارێ ڕۆژنیا داگیرکەرێ شیوەن نەخاتە شارێ ڕۆژنیا داگیرکەرێ شیوەن نەخاتە شارێ ناو بۆ ژینی ژێردەستی بێدەنگی و بێ هەڵوێستی ناو بۆ ژینی ژێردەستی بێدەنگی و بێ هەڵوێستی بژی هەوڵ و تێکۆشان بۆ ژینی بەسەر بەستی بژی هەوڵ و تێکۆشان بۆ ژینی بەسەر بەستی کانە سووتێ جەرگی دایکی هەژارێ ڕۆژنیە کانە سووتێ جەرگی دایکی هەژارێ خوێنی لاوان لە چێنگان دەچۆڕێ دێتە خوارێ خوێنی لاوان لە چێنگان دەچۆڕێ دێتە خوارێ کێڵی شەمشەمە کوێرە با وڵاتی من فێرە کێڵی شەمشەمە کوێرە با وڵاتی من فێرە شەرمە بندەستی ئەستن بڕیارێک بدەن دێرە شەرمە بندەستی ئەستن بڕیارێک بدەن دێرە ئەوەی هەرزانە ژینە ئەم وڵاتە وێرانە
ئەوەی هەرزانە ژینە ئەم وڵاتە وێرانە ماڵ بە ماڵی ڕووخاوە کراوەتە بەندی خانە ماڵ بە ماڵی ڕووخاوە کراوەتە بەندی خانە نابۆ ترس و دوو دڵی ئەمە ژین نییە ژانە نابۆ ترس و دوو دڵی ئەمە ژین نییە ژانە تا ئێمەوە بێدەنگ بین دوژمن سواری سەرمانە تا ئێمەوە بێدەنگ بین دوژمن سواری سەرمانە ڕۆژهاڵات لەسەر پێیە ئامادەیە شۆڕشی ژن لە ڕێیە ئاگری پێیە باشوور باکوور ڕۆژاوە چاوەڕێیە قازی چاوەڕێی هەڵماتێمەیە کڵپەی ژینای ساقس شۆڕشی خوڵقان تەختی مێزار و غەدر و زوڵمی سووتان ژنجیان ئازادیە فەسەفەمان شۆڕشی ئازادیە لە ڕۆژهاڵەتمان ڕۆژهاڵات لەسەر پێیە ئامادەیە شۆڕشی ژن لە ڕێیە ئاگری پێیە باشوور باکوور ڕۆژاوە چاوەڕێیە قازی چاوەڕێی هەڵماتێمەیە
قلبي جينا يساقس شورشي خلقان تختي ميزار وغدر ظلمي سوتان جنجيانا زادية فلسفة مان شورشي آزادية للرجال مان مشخەڵی ئازادی لە ڕاپەڕینی ئەم جارە ئیلامە پێشەنگی خەبات مەڵەکشایە بڕیاردەری شەقامەکانی ڕۆژهەڵات ئەم جارەیان ڕۆژهەڵاتم یەکدەنگ دژ بە داگیرکەرە کچ و کوڕی ژن و پیاوی پێشمەرگەی چیا و سەنگەرە مەشخەڵی دەستی لاوانم وەرزی تاریکی تێگڕوخان خوێنی کوڕانی مەڵەکشا گوڵی ئازادیان ڕوان سرنج بدەن چاوەڕێ بن بەم زوانە کرماشانم بە جوان ڕۆ و سەلاسەوە بەڕوان سەر و پاوەوە بەسەر فێڵ و زەهاوەوە بە هەموو هەوراماناتی بە یەک هەڵوێست و یەک پەیام دەست دەخەنە دەستی ئیلام چاوەڕێ بن لە ڕستانم خوێنی نوێ ئەڕێژێتە نێو دەمارم ڕێبواری ڕێگای قازیە و تێکۆشەری ڕێی کۆمارم پشتی ئیلامم بەرنادا و دەبێ بە دەنگی مەڵەکشا بێدەنگی شەقام ئەشکێنێ و وەک خۆر لە ئاسمانی گەشە چاوەڕێ بن سنەی خوێناویم ناتوانێ بێدەنگی شەقام نەشکێنێ ئەو هەمیشە پێشەنگ بووە و دوژمن بە چۆکدا ئەهێنێ ئاخر سنە لێوان لێوە لە لاوی خوێن گەرمی وڵات پڕا و پڕە لە سرود و دەنگی زوڵاڵی ڕۆژهەڵات دەستی ئەم شۆڕشەم ئەگرێ و ئەبێ بە سەنگەری ئیلام دەستی ئەم شۆڕشەم ئەگرێ و ئەبێ بە سەنگەری ئیلام لە تۆڵەی مەرگی ژینادا ڕائەماڵێ تەختی ئیمام سرنج بدەن چاوەڕێ بن بەم زوانە مەهابادم لە چوار چرا و سەبڵاغەوە لەسەر مەزاری پێشەوە و لە مەتەرێزی شاخەوە تەپڵی ڕاپەڕین لێ ئەدەن دەڕژێنە سەر کوچە و شەقام خوێنیان خوێنی مەڵەکشایە و دەبنە هێزی ئەژنۆی ئیلام ئیدی نە ئیلام کۆڵ ئەدا نە ڕاپەڕین کەم ڕەنگ ئەبێ ئیدی نە ئیلام کۆڵ ئەدا نە ڕاپەڕین کەم ڕەنگ ئەبێ نە سنەم نە مەهابادم نە کرماشان بێدەنگ ئەبێ ئەم شۆڕشە بەردەوامە تا لووتکەی بەرزی ئازادی ئەم شۆڕشە بەردەوامە تا لووتکەی بەرزی ئازادی ئاخۆن ستەم کۆتاییان هات پێدەنێینە وەرزی شادی ئاخۆن ستەم کۆتاییان هات پێدەنێینە وەرزی شادی
لەم وڵاتە بارانی خوێن نەبارێ ڕۆژنیا لەم وڵاتە بارانی خوێن نەبارێ ڕۆژنیا داگیرکەرێ شیوەن نەخاتە شارێ ڕۆژنیا داگیرکەرێ شیوەن نەخاتە شارێ ناو بۆ ژینی ژێردەستی بێدەنگی و بێ هەڵوێستی ناو بۆ ژینی ژێردەستی بێدەنگی و بێ هەڵوێستی بژی هەوڵ و تێکۆشان بۆ ژینی بەسەر بەستی بژی هەوڵ و تێکۆشان بۆ ژینی بەسەر بەستی کانە سووتێ جەرگی دایکی هەژارێ ڕۆژنیا کانە سووتێ جەرگی دایکی هەژارێ خوێنی لاوان لە چێنگان دەچۆڕێ دێتە خوارێ خوێنی لاوان لە چێنگان دەچۆڕێ دێتە خوارێ کێڵی شەمشەمە کوێرە با وڵاتی من فێرە کێڵی شەمشەمە کوێرە با وڵاتی من فێرە شەرمە بندەستی ئەستن بڕیارێک بدەن دێرە شەرمە بندەستی ئەستن بڕیارێک بدەن دێرە ئەوەی هەرزانەشینە ئەم وڵاتە وێرانە ئەوەی هەرزانەشینە ئەم وڵاتە وێرانە ماڵ بە ماڵی ڕووخاوە کراوەتە بەندی خانە ماڵ بە ماڵی ڕووخاوە کراوەتە بەندی خانە نابۆ ترس و دوو دڵی ئەمە ژین نییە ژانە نابۆ ترس و دوو دڵی ئەمە ژین نییە ژانە تا ئێمەوە بێدەنگ بین دوژمن سواری سەرمانە تا ئێمەوە بێدەنگ بین دوژمن سواری سەرمانە وناو تمام جهان بردو لکو لر بران لروجتن همیشه خون و گیان خویان دان من کوڕی ڕووجەڵاتم کوردستانڵاتم نزاڵی کرماشانم تاوەسانە نەمادم ریشەدارە نژادم بەدینیە وەزاتم سەربەرزم جوورە پەڕاو من لە جەوانم وادم نیشتمانە منە کوردستانگیانە منە وەی خاکە افتخاکەم کای هورسوانە منە پایتەختم کرماشانە
فریاد من فریاد ایران است فریاد شیران است این فریاد شیران است بر دشخیمان بر بوکینت آغاز پایان است آغاز پایان است این آغاز پایان است شیران است این فریاد شیران است بر دشخیمان بر بوکینت آغاز پایان است آغاز پایان است این آغاز پایان است شیران است این فریاد شیران است بر دشخیمان بر بوکینت آغاز پایان است آغاز پایان است این آغاز پایان است شیران است این فریاد شیران است بر دشخیمان بر بوکینت آغاز پایان است آغاز پایان است این آغاز پایان است
ئەی جوان ڕۆ و جاوخاوێتی ڕاوپەڕە زەهاوی نوێنگەی هەتاو پاوە ئەماونە داورەکەی ئاهوراو کاومێران سەنگەری پەنجاو
منانم بەست خاکم گەوهەرە بۆ ئازادی وڵاتم لە کاروان نابڕم نامری نامری تۆ قەڵای خۆڕاگری چاوێم ناسەڕم نامری نامری تۆ قەڵای خۆڕاگری کوژێتەوایە باوەڕم بابای ئازادی نەبێ بە هیچ بایەک ناگڕم ئەی نیشتیمانم ڕوح و جانم هەر بە فیداتە کەفنی ئاڵای شەهیدان نەبێ کەفن بۆ خۆم ناکڕم گەرچی تووشی ڕەنجەڕۆی و حەسرەت و دادم ئەمن قەت لە دەست ئەم چەند خەزم ڕانا بەزێ مادم ئەمن گەرچی تووشی ڕەنجەڕۆی و حەسرەت و دادم ئەمن قەت لە دەست ئەم چەند خەزم ڕانا بەزێ مادم ئەمن من لە لۆمە و دانە و زنجیر و دارمانم نییە از کرانه کور تا هنوز گفتم تو تشنگان عرب در میزان
شو خورشیدم شب به شب میرسم لەم وڵاتە بارانی خوێن نەبارێ ڕۆژنیا لەم وڵاتە بارانی خوێن نەبارێ ڕۆژنیا داگیرکەرێ شیوەن نەخاتە شارێ ڕۆژنیا داگیرکەرێ شیوەن نەخاتە شارێ ناو بۆ ژینی ژێردەستی بێدەنگی و بێ هەڵوێستی ناو بۆ ژینی ژێردەستی بێدەنگی و بێ هەڵوێستی بژی هەوڵ و تێکۆشان بۆ ژینی بەسەر بەستی بژی هەوڵ و تێکۆشان بۆ ژینی بەسەر بەستی کانە سووتێ جەرگی دایکی هەژارێ ڕۆژنیا کانە سووتێ جەرگی دایکی هەژارێ خوێنی لاوان لە چێنگان دەچۆڕێ دێتە خوارێ خوێنی لاوان لە چێنگان دەچۆڕێ دێتە خوارێ کێڵی شەمشەمە کوێرە با وڵاتی من فێرە کێڵی شەمشەمە کوێرە با وڵاتی من فێرە شەرمە بندەستی ئەستن بڕیارێک بدەن دێرە شەرمە بندەستی ئەستن بڕیارێک بدەن دێرە ئەوەی هەرزانەشینە ئەم وڵاتە وێرانە ئەوەی هەرزانەشینە ئەم وڵاتە وێرانە ماڵ بە ماڵی ڕووخەوە کراوەتە بەندی خانە ماڵ بە ماڵی ڕووخەوە کراوەتە بەندی خانە نابۆ ترس و دوو دڵی ئەمە ژین نییە ژانە نابۆ ترس و دوو دڵی ئەمە ژین نییە ژانە تا ئێمەوە بێدەنگ بین دوژمن سواری سەرمانە تا ئێمەوە بێدەنگ بین دوژمن سواری سەرمانە
ڕۆڵی باوشی ئازار و گریان و شەوین ڕێر ببین ڕێر ببین ڕێبەر و لوتکەی ئەوی ئێمە ڕۆڵی خۆر و بەرکاڵین و تاریکی بەزین هەسبیژە پێمان وسکە فێر تاقڵە و هەڵهەوی چەمە یاشقارە ماری ئێمە بسەر چاوەکە بەرزە سەرمان دوورنیاواتێکی بەرزین نانەنی ئێمە خەرمانەین لە دووری مانی هیوای نیشتمان تازەوی پاڕاونەکە بارانی شادی ناوی چیا یشقە و هەمێزی گەرمی خۆر ڕژد و هەوراز و گەوەی ڕێمان لەبەر پێداکەوی پەنجەمە لێ هەڵدەپێچین هەر وەکوکانی شەتا ڕێدەپێوین ڕێدەپێوین ڕێبەر و دەریای ئەوی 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 ڕۆژهاڵات لەسەر پێیە ئامادەیە شۆڕشی ژن لە ڕێیە ئاگری پێیە باشوور باکوور ڕۆژاوە چاوەڕێیە قازی چاوەڕێی هەڵماتێمەیە کڵپەی ژینای ساقس شۆڕشی خوڵقان تەختی مێزار و غەدر و زوڵمی سووتان ژنجیان ئازادیە پەسەپەمان شۆڕشی ئازادیە لە ڕۆژهاڵەتمان ڕۆژهاڵات لەسەر پێیە ئامادەیە شۆڕشی ژن لە ڕێیە ئاگری پێیە باشوور باکوور ڕۆژاوە چاوەڕێیە قازی چاوەڕێی هەڵماتێمەیە کڵپەی ژینای ساقس شۆڕشی خوڵقان تەختی مێزار و غەدر و زوڵمی سووتان ژنجیان ئازادیە فەلسەفەمان شۆڕشی ئازادیە لە ڕۆژهاڵەتمان مەشخەڵی ئازادی لە ڕاپەڕینی ئەمجارە ئیلامە پێشەنگی خەبات مەڵەک شایە بڕیاردەری شەقامەکانی ڕۆژهەڵات ئەمجارەیان ڕۆژهەڵاتم یەکدەنگ دژ بە داگیرکەرە کچ و کوڕی ژن و پیاوی پێشمەرگەی چیا و سەنگەرە مەشخەڵی دەستی لاوانم مەشخەڵی دەستی لاوانم وەرزی تەگڕوخان خوێنی کوڕان Ladies and gentlemen, please take your seats. The speeches will begin very shortly.
با درود و سلام. با درود و سلام. یکیشو بگم؟ من هنوز هیچی نگفتم. ها. من میدونم که 1 ساعت رو کشیدن جلو. من چون جت لگ دارم واسم در حقیقت 5 ساعت کشیدن جلو. بنابراین میدونم خیلی توی دارن الان وارد سالن میشن، ولی خیلی خوش آمدید. مرسی که خیلی به موقع اومدید. میگن که تفاوت بین انگلیسی‌ها و ایرانی‌ها اینه: انگلیسی‌ها خداحافظی نمی‌کنن میرن، ایرانی‌ها خداحافظی می‌کنن میمونن. حالا ما خداحافظی کردیم ولی موندیم، امروز هم در خدمت شماییم. این پنل اولی که امروز خدمتتون هستیم در حقیقت سخنرانی‌های دوستانی هست که موضوع امروز، بحث امروز، پنل اول رو بایستی بگم، راجع به ایرانی بی تبعیضه. ایرانی بی تبعیض، مشارکت و هم‌افزایی. من باز خوش آمد میگم و از اولین سخنران دعوت میکنم تشریف بیارید. اولین سخنران ما خانم جاله تبریزی هستن، مدیر و بنیانگذار جمعیت حقوق بشر آذربایجان. جاله جان. نه اون نمیخواد. بیا کم میبینند. تشکر میکنم. من سلام عرض میکنم حضور همه خانم‌ها، آقایان و دوستان گرامی. بله و دوستان گرامی، من ژاله تبریزی هستم، مدیر و بنیانگذار جمعیت حقوق بشر آذربایجان ارکی که فعالیت ما در رابطه با دموکراسی و فرهنگ آذربایجانیان در ایران می باشد. من درباره تبعیض ساختاری میخوام صحبت کنم. من به عنوان یک زن ترک آذربایجانی تبعیض را نه در یک بعد بلکه در تقاطع چندین هویت تجربه می کنم. برای جنسیتم، برای هویتم و تعلقم به یک اقلیت مذهبی، من نه یک بار بلکه چندین بار به عنوان شهروند درجه 2 تلقی میشم. در بسیاری از فضاها من نه به عنوان یک شهروند، نه به عنوان شهروند برابر حقوق، بلکه دیگری دیده می شوم. اما نگران کننده این است که در بعضی مواقع حتی در برخی از محافل حقوق بشری نیز این تبعیض باز تولید میشه. تبعیض ساختاری به الگوهای نهادینه شده در قوانین، سیاست‌ها و رویه‌ها اشاره دارد که به طور سیستماتیک نابرابری را باز تولید می‌کنند. ما از مشکلات عدیده همچون محدودیت‌های زبانی، سرکوب فرهنگی، توهین‌های نژادی به طور سیستماتیک نابرابری را باز تولید می‌کنند. ما در مورد زنان علاوه بر نقض سیستماتیک و گسترده حقوق زنان در ایران، زنان آذربایجانی با تبعیض‌های چندگانه مواجه هستند. آنها هم با قوانین در جامعه مرد سالار و هم با سنت‌های موجود در گروه خودشون مبارزه می‌کنند. آنها با نبود امکانات رشد نیز مواجه هستند. باید به جای آموزش زبان فارسی در مناطق حاشیه نشین کلاس‌های آموزش‌های بهداشتی و سند 20 به زبان مادری آنها آموزش داده شود. عدم آموزش به زبان مادری و محدودیت‌های فرهنگی بر کیفیت یادگیری و به نابرابری در پیشرفت اجتماعی کودکان ما منجر می‌شود و کودکان ما از همون ابتدا تبعیض و نابرابری را احساس می‌کنند. در بعد اجتماعی و گفتمانی، وجود کلیشه‌ها و بازنمایی‌های نادرست در فضای عمومی و رسانه‌ای بر احساس برابری و کرامت انسانی تأثیر منفی می‌گذارد. نمونه‌های از این گفتمان‌های تحقیر هویتی در رابطه با ترک‌ها منجر به اعتراضات عمومی و کشته شدن انسان‌ها انجام میده است. من در اینجا به بی‌احترامی‌های میدان‌های ورزشی اشاره نمی‌کنم.
در بعد سیاسی و نمایندگی اگرچه افرادی در برخی سطوح قدرت وجود دارد، اما پرسش اصلی این است که تا چه اندازه این حضور آنها به نمایندگی به واقعی مطالبات منطقه‌ای و زبانی و غیره منجر شده است. در بعد اقتصادی و توسعه، تمرکز گرایی در فرایند تصمیم گیری ها و تخصص منابع به تشدید نابرابری های منطقه‌ای و منجر شده است. در این میان بسیار از مناطق آذربایجان با چالش‌های جدی در حوزه توسعه زیرساخت‌ها و جذب سرمایه‌گذاری مواجه هستند. تحقق عدالت در جامعه و تضمین مشارکت مؤثر ملل غیرفارس مستلزم شکلگیری جامعه‌ای متکثر و فراگیر و بدون تبعیض است. این امر نه تنها یک ضرورت اجتماعی بلکه الزام حقوقی به شمار می رود. در اسناد بین المللی حقوق بشر نیز بر این ضرورت تاکید شده است، از جمله در چارچوب اصول مورد تاکید سازمان ملل و اسنادی همچون اعلامیه جهانی حقوق بشر، میثاق بین المللی حقوق مدنی و سیاسی، کنوانسیون حقوق کودک و اعلامیه حقوق افراد متعلق به اقلیت‌های ملی، مذهبی، زبانی. این اسناد بر اصول بنیادین نظیر عدم تبعیض، برابری در برابر قانون و حمایت از حقوق اقلیت‌ها تاکید دارد. حاکمیت قانون و اصلاح قوانین تبعیض‌آمیز. در تدوین قوانین حقوق اقلیت‌های ملی باید به رسمیت شناخته شود. این امر شامل حق آموزش به زبان مادری و مشارکت برابر در حیات سیاسی، اقتصادی، اجتماعی و فرهنگی است. به رسمیت شناختن تنوع و تفاوت‌ها مستلزم پذیرش این واقعیت است که بدون تحقق برابر حقوقی و اصلاح نگرش‌های اجتماعی نه به برابری پایدار در جامعه برقرار می‌شود و نه توسعه پایدار در کشور شکل خواهد گرفت. تضمین حقوق ملل غیرفارس با استانداردهای بین المللی و افزایش شفافیت، کاهش تبعیض و تقویت مشارکت در جامعه منجر خواهد شد. ایران کشوری متکثر است و این تنوع نه تهدید بلکه ظرفیتی ارزشمند به شمار می آید که باید مورد حمایت قرار گیرد. تقویت نهادهای مدنی و حقوق بشری می تواند نقش مهمی در پیگیری مطالبات ایفا کند. در نهایت تحقق ایران عاری از تبعیض نیازمند همکاری همه جانبه، اصلاح قوانین در جهت تقویت کثرت‌گرایی، تقویت جامعه مدنی و ترویج فرهنگ احترام به تنوع است. امروزه دیگر نمیتوان بیش از 60% از جامعه را به حاشیه راند و در این حال از دموکراسی سخن گفت. بنابراین قانون اساسی جدید که در مجلس مؤسسان تدوین می شود برای استقرار دموکراسی باید بر مبنای میثاق‌ها و کنوانسیون‌های بین المللی حقوق بشر نگاشته شود. آذربایجانی‌ها در ایران مطالبات مشخص و عینی دارند که در چارچوب یک دموکراسی صرفاً مبتنی بر حقوق فردی ممکن نیست. جواب گویا باید گفت که برای این خواسته ها باید برای دموکراسی پایدار بدون توجه به خواسته های آذربایجانی ها و دیگر ملل امکان داشتن دموکراسی پایدار وجود نخواهد داشت. باید به خواسته های آنها جواب داده بشن و من مطمئن هستم برای خواسته های خود هم مبارزه را ادامه خواهند داشت. بی‌توجهی به این مطالبات می‌تواند به تداوم نارضایتی ها منجر شود، در حالی که پاسخگوی عادلانه و قانونی به آنها زمینه‌ساز همبستگی و ثبات خواهد بود. در نهایت بدون برابری عدالت محقق نمی شود و بدون عدالت هیچ جامعه‌ای به پایداری نخواهد رسید. تشکر می‌کنم از صحبتتون.
لادن بازرگان فعال سیاسی و از خانواده دادخواهان. برو. با درود به همه شرکت کنندگان در این برنامه و با سپاس از برگزار کنندگان آن، همچنین سر تعظیم فرود می‌آورم در برابر همه جانباختگان راه آزادی و تمامی خانواده‌های دادخواهی که در نیم قرن گذشته با شجاعتی کم نظیر در برابر این رژیم اهریمنی ایستادند، به ویژه خانواده‌های جاویدنامان 1404 که در مراسم 40 فرزندانشان صحنه‌هایی آفریدند که در تاریخ سوگواری ما کم نظیر و شاید در جهان بی‌بدیل است. آنان در سوگ عزیزانشان تنها اشک نریختند، بلکه رقصیدند، دست زدند، فرزندانشان را قهرمان خواندند و با صدای رسا اعلام کردند که جگرگوشه‌هایشان برای ایران جان دادند. در اصفهان با ترانه‌های مازندرانی رقصیدند، در رشت با آوازهای کردی سوگواری کردند، در تهران سرنا نواخته شد و در لرستان سوگ تهمینه از شاهنامه روایت شد. ما به عنوان یک ملت در آن لحظات یکدیگر را دوباره یافتیم، با هم گریستیم، با هم رقصیدیم، با هم فریاد زدیم و با هم عهد بستیم که راه جانباختگان را تا رسیدن به عدالت و آزادی ادامه دهیم. این سطحی از همبستگی و مهر بود که در تاریخ معاصر ما کم سابقه است. تاریخ کشور ما تاریخی خونبار است، تاریخی که در آن قدرت بارها و بارها به جای پاسخگویی به سرکوب متوسل شده است. از فجایع دوران قاجار و سرکوب آزادیخواهان در دوران پهلوی‌ها تا جمهوری اسلامی که این چرخه خشونت و سرکوب را به شکلی نظاممند، ایدئولوژیک و بی‌سابقه ادامه داده است. جمهوری اسلامی در 47 سال گذشته به طور سیستماتیک ابتدایی ترین حقوق انسانی ما را به عنوان شهروندان ایران زمین زیر پا گذاشته است. از نهادینه کردن کودک همسری، چند همسری و قتل‌های ناموسی تا پوشش اجباری و سلب حق طلاق و حضانت فرزند از زنان و تحمیل نابرابری در ارث، این نظام تبعیض را به قانون تبدیل کرده است. در کردستان انسان‌ها برای زنده ماندن ناچار به کولبری‌اند، در بلوچستان به سوختبری. خوزستان و اهواز پس از گذشت 24 دهه از پایان جنگ همچنان با محرومیت و بی‌توجهی دست و پنجه نرم می‌کنند. به جای بازسازی این مناطق، منابع و درآمدهای ملی بارها صرف پروژه‌های بازسازی غزه و لبنان، تجهیز گروه‌های مسلحی مانند حزب الله، حماس، هشت شعبی و حوثی‌ها شده است. میلیاردها دلار نیز صرف سیاست‌های تقابلی با آمریکا و اسرائیل، برنامه‌های موشکی، فعالیت‌های هسته‌ای و ساخت تونل‌ها شده. تبعیض در ایران نتیجه حکومت فارس‌های فاشیست مرکزگرا نیست، بلکه یک ساختار است، ساختاری که بر پایه استبداد، پدرسالاری، مذهب و هراس از اتنیک‌ها و دگراندیشان شکل گرفته است. در چنین ساختاری سرکوب یک انتخاب نیست، بلکه ضرورتی برای بقاست. به همین دلیل زنان، اتنیک‌ها، اقلیت‌های دینی و هر صدای مستقلی به طور سیستماتیک هدف قرار گرفتند. در بیش از 100 سال گذشته دروغ جای حقیقت را گرفته و حذف جای رقابت نشسته است. نسل‌های مختلف برای آزادی برخاستند، اما هر بار با همان منطق قدیمی مواجه شدند: سرکوب، شکنجه و اعدام توسط قدرتی که خود را فراتر از مردم می‌داند. نتیجه جامعه‌ای زخمی، بی‌اعتماد و در عین حال تشنه تغییر است. در این میان متاسفانه بخشی از فعالان خارج از کشور دچار نوعی وسواس فکری و زیاده خواهی شدند، در حالی که مردم در داخل برای ابتدایی ترین حق یعنی بقا و یک زندگی نرمال می جنگند. ما وارد بحث هایی می شویم که حتی در دموکراسی های پیشرفته هم محل اختلاف است. این مسائل یک شبه حل نمی شوند، بنابراین باید بر حداقل های مشترک تمرکز کنیم. منشور جهانی حقوق بشر، سکولاریسم و لیبرال دموکراسی. بدون توافق بر اینها مطالبات بزرگتر در حد شعار باقی می ماند.
در کنار این باید بپذیریم که ایران آینده با همون چهره‌ها و الگوهای گذشته ساخته نخواهد شد. ما نسلی جوان و توانمند داریم به شرط آنکه فضا برایش باز شود. کسانی که در 44 دهه گذشته در قدرت بودند و یا در تثبیت وضعیت موجود نقش داشتند باید بپذیرند که ادامه حضورشان در تصمیم گیری، رسانه‌ها یا این گونه نشست‌ها نه راه حل بلکه بخشی از مسئله است. در این مقطع کنار رفتن آنها یک انتخاب اخلاقی و سیاسی است. بدون این گسست نه جبهه‌ای فراگیر شکل می‌گیرد و نمی‌توان در سطح بین‌المللی جدی گرفته شد. ایران بی تبعیض تنها با باز شدن فضا برای ایده‌ها و چهره‌های تازه ساخته می‌شود. ساختن یک جامعه بی تبعیض فرایندی تدریجی است. بنابراین باید کشور را بشناسیم، محدودیت‌ها را درک کنیم و انتظارات را واقع بینانه تنظیم کنیم. ما هنوز گرفتار قبیله‌گرایی سیاسی هستیم، جایی که اختلاف نظر به تقابل تبدیل می شود. این نگاه همگرایی را از بین می برد و به تداوم وضع موجود کمک می کند. بنابراین باید به اصولی پایبند باشیم که در آن هیچ کس فراتر از قانون نیست، هیچ صدایی سرکوب نمی شود و هیچ تبعیضی نهادینه نمی گردد. این مسیر آسان نیست، اما تنها راه خروج از این چرخه است و از همین امروز از ما و در همین جا آغاز می شود. پاینده ایران تا ابد، زن، زندگی، آزادی. جمعه برش، کنشگر سیاسی ترکمن. به دوستان گرامی صبح بخیر میگم. طی این 2 روز دوستان عزیز صحبت‌های مطالب مفید و جالبی رو بیان کردن، به ویژه در مورد تکثر. خب منم در این رابطه یه مطلبی رو تهیه کردم. میدونم براتون خسته کننده خواهد بود، ولی خب یه مطلبی نوشتم باید بخونم. هنگامی که همگونسازی و همسانسازی جامعه در دستور کار یک دولت قرار می‌گیرد، تکثر اتنیکی دارای بار منفی می‌شود. و زمانی که یک فرهنگی و یک زبانی محل توجه و تبلیغ قرار می‌گیرد، تنوع اتنیکی به مثابه خطری برای انسجام و وحدت ملی ارزیابی می‌شود. تحت چنین شرایطی اتنیک‌ها به معضل اجتماعی تبدیل شده و موجب چالش‌هایی در جامعه می‌شوند. برخلاف در جوامعی که دموکراسی نهادینه شده، تکثر اتنیکی دارای بار مثبت است و موجب غنای جامعه می‌شود. زیرا این جوامع همگونسازی در یک جامعه متکثر را با اصول دموکراسی مغایر می‌دانند. از این رو آنها موجبات مشارکت فعال تمامی اتنیک‌ها در ساختن دولت و جامعه را فراهم می‌سازند و برابری تام حقوقی آنها را نیز تأمین و تضمین می‌کنند. بدین طریق مناقشات اتنیکی در این جوامع که ده‌ها سال تداوم یافته بود برطرف شده و جدال بر سر یکسانی هویت و یگانگی زبان نیز خاتمه یافت. حکمرانان جوامع متکثری که دارای دولت متمرکز و تکساختار هستند و هنوز دموکراسی در آنها برقرار نشده، برای تثبیت و حفظ قدرت سیاسی خویش و بهره برداری از منابع و امکانات دولتی به سود یک اتنیک خاص
با دیگر گروه های اتنیکی مرز بندی می نمایند و آنها را تهدیدی برای بقای اقتدار مرکزی تلقی می کنند. دولت های چنین جوامعی که از سرمایه گذاری در بخش های مختلف و نیز ایجاد زیرساخت های ضروری در مناطق اتنیکی خودداری می کنند و این روند که در نهایت به تثبیت حکومتی اقتدارگرا منجر می شود شکاف عمیقی در جامعه ایجاد نموده و مجال رشد کردن از اتنیکا سلب می شود و بدین سان موجب عقب ماندگی اتنیکا می شود. در این جوامع بیکاری و به تبع آن فقر قبل از همه گریبانگیر مردم مناطق اتنیکی شده و منجر به اتنیکی کردن چالش‌های اجتماعی اقتصادی می شود. بنابراین مسئله اتنیکی در ارتباط مستقیم با وضعیت اقتصادی کشور و سیستم حاکم بر آن قرار می گیرد. در جوامعی که رفاه عمومی وجود ندارد و در آنها نظام دیکتاتوری یا اقتدارگرا حاکم است، برای کسب حمایت قشر خاصی از مردم ناسیونالیسم اتنیک حاکم به محور تبلیغات دولتی تبدیل می شود. لازمه پیشرفت و مدرنیته، تحرک شغلی و حرفه‌ای، آموزش و پرورش، جریان آزاد اطلاعات و تجربیات کافی در امور سازماندهی است. مجموعه این مؤلفه ها قدرت انطباق پذیری و سازگاری را تقویت نموده و موجب اعتدال، تعامل، ارتقاء لیاقت و صلاحیت می‌گردند. از آنجا که دولت حاکم زیرساخت‌ها و مراکز علمی، مالی، صنعتی و فرهنگی را منحصراً در مناطق این اتنیک ایجاد می‌کند، اتنیک‌های به حاشیه رانده شده از بهره‌مندی از این امکانات محروم گشته و بدین طریق از قافله پیشرفت و مدرنیته عقب می‌مانند. قطبی کردن جامعه و قائل شدن تبعیض ناشی از ناسیونالیسم زمینه بروز مناقشات اتنیکی را فراهم می‌سازد. دولت اتنیک حاکم از طریق اعمال ایدئولوژی مبتنی بر یک اسطوره اتنیکی تاریخی همواره تلاش می‌ورزد تا کنترل سیاسی را همچنان حفظ کند. این امر موجب سلطه مستمر اتنیک حاکم می شود و به تبعیت ساختاری اتنیک های دیگر از این دولت می شود و بر همین اساس اتنیک حاکم با به کارگیری ابزارهای دولتی خواستهای ناسیونالیستی خود را پیاده سازی می کند. پیامد این سیاست عدم هم‌هویتی اتنیکا با اتنیک حاکم و عدم وفاداری آنها به دولت متبوع خود است. در جوامع متکثر دموکراتیک اتنیک‌ها به جای آسیمیله شدن خود را با جامعه انطباق داده و در ثبات جامعه و ترقی و پیشرفت آن سهم خویش را ادا می‌کنند. در این جوامع نه فقط تنوع دیدگاه‌های سیاسی بلکه ویژگی‌های اتنیکی، مذهبی و زبانی نیز به رسمیت شناخته می‌شوند. این جوامع به این امر اشراف دارند که زبان‌های مادری دارایی فرهنگی و دارایی حقوقی محسوب می‌شوند. مشارکت فعال گروه‌های اتنیکی، مذهبی و زبانی در تکوین اراده سیاسی
در این جوامع از بدیهیات به شمار می رود. تنوع فرهنگی، تکثر کارایی و کثرت تجربیات موجب نوآوری، ابتکار عمل و افزایش کارکرد و بازدهی می‌گردند. از این رو لازم ایجاد جامعه آزاد، دموکراتیک، مرفه و باثبات، رسمیت یافتن تمامی ویژگی‌های اتنیکی، برابر حقوقی و مشارکت فعال همه اقشار جامعه در همه سطوح سیاسی کشور، به بیان دیگر تقسیم صلاحیت‌ها و اختیارات در تمامی سطح سطوح کشور است. خیلی ممنون. مرسی، خیلی ممنون. همونجور که میدونید بعضی از دوستان به خاطر مسئله ویزا نمیتونن حضوری بیان. من خانم شیلان میرزایی، سخنگوی شورای راهبری جمهوری خواهان داخل کشور رو از طریق ویدیو خواهیم داشت. کنگره در حالی داره شکل میگیره که ما با تحولات زیادی در داخل و خارج از ایران روبرو هستیم. تحولاتی که نه تنها شرایط گذار رو برای ما محتمل‌تر میکنه، بلکه رسیدن به یک سازوکار و یک چارچوب مشخص رو برای ما هم نیازسنجی میکنه. در سالهای اخیر جامعه ما شاهد افزایش قابل توجهی از کنشگری سیاسی و اجتماعی بوده که این کنشگری صرفاً محدود به احزاب سیاسی نبوده، بلکه از گروه‌ها و طیف‌های گسترده‌ای از نیروها در برابر جمهوری اسلامی مبارزه کردند و در حال سازمانیابی و ایفای نقش در تحولات جاری هم در حال حاضر هستند. در کنار این ما بعد از شروع جنگ شاهد ائتلاف احزاب کرد و بلوچ، ترکمن صحرا، عرب و ترک بودیم و این نگاه به مقوله قدرت گذار و تحولاتی که در اپوزیسیون شکل گرفته میتونه ما رو به این جنبندی برسونه که در واقع اپوزیسیون به این باور رسیده که بدون همکاری و تجمیع ظرفیت‌ها امکان شکل دهی یک آلترناتیو مؤثر در واقع وجود نخواهد داشت. اما به باور من حل مسئله اصلی صرفاً وجود تکثر نیست. به باور من نکته‌ای که در این وسط نباید نادیده گرفته بشه اینه که تکثر صرفاً به معنای حضور جریان‌های سیاسی یا گروه‌های اتنیکی نباید تلقی بشه. در واقع بخش مهمی از این تکثر نیروهایی هستند که سالهاست در حاشیه قرار دارن و اتفاقاً بسیار مؤثر و اثربخش بودن در مبارزه علیه رژیم ایران، از جمله زنان، نسل جوان و متخصصانی که خارج از ساختارهای سنتی سیاسی عمل کردند. بدون به رسمیت شناختن نقش این نیروها فکر می کنم هر گونه ادعای تکثر در واقع ناقص خواهد ماند. ضمن اینکه اینجاست که ما میتونیم به مفهوم رواداری و اهمیت اون بیشتر بپردازیم، اینجا که نیروهای اجتماعی و سیاسی میتونن در عین حفظ هویت خودشون، برنامه و پایگاه اجتماعی خودشون در یک چهارچوب مشترک همکاری داشته باشن و این همکاری میتونه بر پایه حداقل‌های شکل بگیره که توافق بخش قابل توجهی از همین جامعه و همین نیروهای سیاسی هم هست، از جمله تعهد به دموکراسی، حقوق بشر و سازوکارهای مبتنی بر رأی مردم. اما تمام اینها رو هم اگر در نظر بگیریم، تجربه سالهای گذشته نشون داده صرفاً مسئله پذیرش و همکاری در واقع تکثر نمیاره و همکاری نمیاره. سازوکارهای مؤثری که در واقع این چارچوب رو حفظ میکنه و از اون نگهداری میکنه. ما شاهد جریان‌ها، تشکل‌ها و گروه‌های سیاسی بودیم که طی سال‌های متمادی متشکل شدن، همکاری کردن، اما متاسفانه به دلیل نبود سازوکارهای مؤثر عمر این جریان‌ها کوتاه بوده یا علنا خروجی قابل توجهی در واقع به شکل مؤثر نداشتن. در چنین شرایطی با توجه به اینکه یکی از پرسش‌های کلیدی از
اپوزیسیون در سطح بین‌الملل اینه که آیا در میان نیروهای مخالف مجموعه قابل اعتماد متوازن که بازتاب دهنده تنوع جامعه ایرانی باشه وجود داره یا نه، که متاسفانه تا الان ما نتونستیم به اون تنوع و اون جامعه برسیم. واقعیت اینه که در چنین فضایی معرفی جریان‌های منفرد حتی اگه ظرفیت‌های قابل توجهی داشته باشن، پایگاه اجتماعی خودشون رو داشته باشن، باز هم نمیتونه اون اعتماد کافی در سطح بین‌الملل رو ایجاد کنه. فکر میکنم در این چهارچوب اون چه که بیشتر از هر زمان دیگری اهمیت داره، از وضعیت تکثر پراکنده به سمت تکثر هماهنگ باید حرکت کنیم که این گذار مستلزم پذیرش رواداری به عنوان یک اصل عملی به حساب بیاد. از این منظر به باور من و فکر می کنم که کنگره آزادی ایران امروز میتونه نقش بسیار مؤثری در این زمینه ایفا کنه که بتونه فراتر از بیان مواضع به سمت ایجاد زمینه‌هایی بره که همکاری عملی بین نیروها ایجاد کنه و اون رو حرکت بده که عمر طولانی داشته باشه، خروجی مؤثر داشته باشه و بتونه در جامعه بین‌الملل خودش رو نشون بده و اون رو به رسمیت بشناسن. فکر میکنم اینجاست که به نقطه‌ای میرسیم که نزدیکتر شدن دیدگاه‌ها و افزایش همکاری‌ها تبدیل میشه به اون نیروی موفق و زبده‌ای که میتونه در کنار همدیگه مکمل هم باشن، نه رقیب همدیگه، در یک بازی 0 تا 100 به امید آزادی ایران و به امید ایرانی دموکراتیک. و سپاس از دعوت شما. ناهید بهمنی، فعال سیاسی. با تریبون اوکی دیگه، نه؟ با تریبون اوکی. سلام خدمت دوستان و حضار محترم و تشکر از کنگره آزادی ایران و گردانندگانشون برای دعوت از من در این مراسم و با درود به یاد جان باختگان کشتار جمعی دیماه ایران و مزید بر اون با درود به یاد سالگرد 9 جان باخته کرد که در امروز در چنین روزی در راه کمک رسانی به مردم ترکمن صحرا در بهار 58 در تصادف ماشین جانشان را از دست دادند. جنبش کردستان از همان زمان بر امر مشارکت، همبستگی و هماهنگی و همکاری پای فشرده تا به امروز در کمک به مبارزین، بیرون آوردن مبارزین راه آزادی از جنبش سبز، از قبل از جنبش سبز و از جنبش زن زندگی آزادی تا به امروز. تبعیض در ایران و اما موضوع تبعیض موضوعی چند وجهی است: اتنیکی، جنسیتی، مذهبی، طبقاتی، ساختاری، تنوعی به وسعت خود جامعه متنوع ایران. ادوار تاریخی متفاوت در ایران و باقی مانده امپراتوری‌های چند فرهنگ، زبان و تنوعات فرهنگی را حاصل گشته که ایران را به متنوع‌ترین کشور خاورمیانه از لحاظ فرهنگی و اتنیکی تبدیل کرده است.
بنابراین ایران دارای غنای فرهنگی و تمدنی است که آن را نه تهدید بلکه فرصت درخوری برای رشد و تعالی از همه نظر باید در نظر داشت. در مقوله تبعیض در ایران که گسل‌های اجتماعی زیادی را به همراه دارد و تبعیض چهره‌های گوناگون دارد، من به جایگاه و کیس زنان در جامعه کنونی ایران و نیز نوع چاره‌سازی و چاره‌اندیشی برای سرنوشت این نیروی اجتماعی با جایگاه جمعیت اتنیکی و ملیت‌های تحت ستم که بسیار شبیهاً مختصراً می‌پردازم. محرومیت‌های اجتماعی چند محوری، نداشتن نقش مدیریتی، بی‌نصیب بودن از مزایا و سرویس‌های اجتماعی و قانونی و محرومیت‌های شغلی و اقتصادی، مزید بر آنها مقیدات دینی و مذهبی، نزدیکی زیادی در همسرنوشتی این دو نیروی اجتماعی دارد. معتقدم که جنبش زنان در ایران عموماً مراحل تحلیل و گفتمانسازی را پشت سر گذاشته است. در حوزه‌های ادبیات، هنر، سینما، سیاست و جامعه شناسی مباحث فمینیستی جایی باز کرده است. نارضایتی وسیع و گفتمان قوی و پیشرفته‌ای در مقایسه با تمامی جنبش‌های زنان در کشورهای مجاور را دارا هستیم. بسیاری از مفاهیم فمینیستی از تابو در آمده‌اند و گفتمانی مدرن و برابری خواهانه در دهه‌های اخیر رواج پیدا کرده است. اما این یکی، یعنی جنبش زنان، به یمن سراسری بودن حمایت می شود و به درست برجسته می گردد و دیگری، یعنی ستم اتنیکی، به دلیل حاشیه‌ای و منطقی بودن در فضای غبارآلود برخورد و گفتمان امنیتی و غیر خودی بودن، همچنان در انزوای بی‌صدایی و سرکوب با کمترین پشتیبانی، با تبعیض و عقب ماندگی اقتصادی و نه فرهنگی جدال دارد. تحصیل کرده های دکترایش کولبرند. پهباد و موشک مداوما جان جوانانشان را میگیرد، اما با این حال کردستان در حاشیه قوی‌ترین جامعه مدنی ایران را داراست. تخریب، تحزب و امگرایی درش زنده است و حاصل قریب به نیم صد مبارزه‌اش در برابر استبداد مذهبی، جنبش زن زندگی آزادی را که بی‌دریغ مهمترین انقلاب سیاسی فرهنگی تاریخ معاصر ایران است را سبب شد. جامعه منحصری که مداوم در دل ستم نوآوری و فرهنگ نوین به ارمغان می‌آورد، اما در ادبیات سیاسی اپوزیسیون دموکراسی خواه متاسفانه هیچگاه از آن در کنار دیگر جنبش‌های اجتماعی چون زنان، کارگران، معلمان و دیگران به مثابه جنبش نامی ازش برده نمی شود. از کردستان و از مقاومتش به عنوان جنبش یاد نمی شود در ادبیات ما. نزدیک به نیم قرن نگاهی امنیتی به خواسته ها و مطالبات حاشیه و نیز جنبش زنان از جانب حکومت مذهبی استبدادی روا شده و پتانسیل قوی و کارای این نیروها تهدیدی در راه نهادینه کردن نرم‌ها و تغییرات دموکراتیک نگریسته می شود. رفع تبعیض در ایران نیازمند اصلاحات ساختاری شامل بازنگری در قوانین برابری، اجرای عدالت اقتصادی، مبارزه با فساد و راندخواری و تضمین آزادی‌های مدنی و مشارکت سیاسی برابر است. تعهد معاهدات جهانی حقوق بشر و مبارزه با تبعیض نژادی و طبقاتی از جمله راهکارهای کلیدی است. پذیرش تکثر و نداشتن ادعای نمایندگی مطلق این اولین گام در راه ایجاد
فضای دموکراتیک است که در آن همه صداها شنیده شود. تلاش برای ایجاد تفاهم و نه یکسانسازی از راه گفتگو و زدودن پیش داوری‌ها امری جدی و لازم است. برنامه و دیدگاه گوناگون نباید مانع ایجاد همکاری و اجماع در کار مشترک شود. فراهم کردن فضا و شرایط برای گفتگو و سازوکار مناسب برای اجرای آن به طور سیستماتیک، تشکیل جمع‌های گفتگو، کمیته‌های کاری و پلتفرم‌های عمل مشترک، رفتار و سیاست غیر ایدئولوژیک و تلاش برای برنامه محوری، پذیرش تنوعات و ارائه برنامه و راهکارهایی که امکان مشارکت همه گروه‌ها و مدیریت وسیع را فراهم سازد. معتقدم ایران دارای، همونجور که عرض کردم، دارای فرهنگ غنی است. در زمره خود راهکارها حکومت متمرکز چند نکته رو اینجا صحبت میکنم تا جایی که به رفع تبعیض‌ها مربوطه. ممنوعیت آموزش به زبان مادری در مناطق حاشیه‌ای از تعالی زبانی و فرهنگی تاریخی مردم این منطقه رو محروم کرده و حتی نامگذاری کودکان هم با اسامی محلی ممنوع است در کردستان و شاید در بین تمام بقیه اتنیک‌ها. در ادامه تدوین نهایی یک پلتفرم و مانیفستی که بر اساس حداقل خواستها مبنای تشکیل یک طیف همگرا و نزدیک به هم را در فردای تحولات برای مدیریت دموکراتیک و کثرت‌گرا تشکیل دهد. در مورد حقوق ملیت‌ها و اتنیک، اپوزیسیون کثرت‌گرا و دموکرات لازم است با صراحت لهجه و شفاف و بدون اما و اگر از سیستم عدم تمرکز، خودمدیریتی منطقه‌ای، آموزش به زبان مادری، ایجاد پروژه‌های جبرانسازی عقب‌ماندگی‌های اقتصادی پشتیبانی کند. بی‌دریغ یکی دیگر از راهکارهای دموکراتیزه کردن مدیریت و سیاست در ایران به منظور مبارزه با تبعیض جنسیتی لزوم در نظر گرفتن سهم زنان در قدرت سیاسی و مدیریتی است. جنبش زنان از مطالبه برابری عبور کرده است. هر جریان دموکراتیک و نیز کنگره آزادی ایران جا دارد در امر نهادینه کردن عدالت جنسیتی، آن هم در قبال جنبش قوی زنان ایران، این جهتگیری را در اولویت پلتفرم عمل و راهکارهای خود قرار دهد. کلام آخرین که به همان درجه که اهمیت که سیستم عدم تمرکز در حاکمیت و تفویض و تقسیم قدرت برای استقرار دموکراسی حیاتی است، همان اندازه هم سپردن مدیریت و مراتب قدرت سیاسی و مدیریتی به زنان در جامعه پیشرفت آزادی است. نیروی اجتماعی که سهم و جایگاه چشمگیری را در پیشرفت جامعه و فرهنگ مدرن و سازندگی داراست، اما از بسیاری از عرصه‌های اداره امور به دور است. بگذار تفاوت‌ها ریسمان وصلمان باشند، آنگاه که بین ما دیوارها و فاصله است. سپاس. حدیثی من ایران کهنسال جوان را، من این فرهنگ و شعر و این زبان را
من البرز متین و مهربان را، غروب گرم نخلستان اهواز، نسیم نرم نرگس بوی شیراز، هوای کوههای اصفهان را، وطن را با همه درد و عذابش، تلاش مردم پر ارتحابش، من این نسل جوان پرتوان را، من ایران بزرگ جاودان را، به هر حالی و در هر جا که بودم، به عشقم با امیدم با سرودم پرستیدم، ثنا گفتم ستودم. آقای خالد عزیزی از حزب دموکرات کردستان ایران پیام فرستادن و عذر خواستن که روز اول نتونستن در پنل اول شرکت کنن به خاطر مسائل پزشکی خانوادهشون. خواستن من حتما اینجا رو اعلام کنم. آقای آسو حسن داده اینجا هستن، بعداً صحبت میکنن. فقط میخواستم خدمتتون اینو بگم که ایشون خواستن این پیغام بدن و عذرخواهی کنن از جمع که خیلی مایل بودن اینجا باشن و صحبتاتشون رو راجع به کثرت‌گرایی و ایرانی بی تبعیض ادامه بدن. خیلی ممنون. حالا که اینجا هستم، فریبا جان نوبت شماست. فریبا برهانزهی، فعال سیاسی و کنشگر حقوق بشر، عضو حزب مردم بلوچستان. درود عزیزان، به بلوچی بهتون خوش آمد میگم. درود و درهبات بانک و واجهان باز وش یحتگی، امیدین که وشین دیوانی ما را هور ببیت و وشین گپ و ترانی. با سپاس از فراهم کنندگان این فرصت و درود بر حضار خستگی ناپذیر که با بردباری در روز دوم نشست کنگره آزادی ایران نیز با دقت به گفتارهای ارائه شده گوش فرا می‌دهید. از جایگاه یک زن بلوچ کنشگر حقوق بشر و فعال سیاسی سخنم را از جایی آغاز می‌کنم که برای من نه یک مفهوم نظری بلکه یک تجربه زیسته است. زنی که تبعیض را در لایه‌های در هم تنیده جنسیتی، ملی و منطقه‌ای تجربه کرده است. این روایت یک فرد نیست، بلکه بازتاب یک واقعیت ساختاری در ایران 100 سال اخیر است. واقعیتی که در آن نابرابری‌های سیستماتیک به صورت همزمان و انباشته شده عمل می‌کنند. در این چارچوب باید صریح و روشن گفت برابر حقوقی زن بلوچ با مرد بلوچ هرگز تامین نخواهد شد اگر حقوق مردم بلوچ و دیگر مردمان ایران با مردم مرکز ایران که از مزایای برتر زبانی، فرهنگی، مذهبی، سیاسی و اقتصادی برخوردار می باشند به رسمیت شناخته شده و تضمین نگردد. زیرا تبعیض علیه زن بلوچ صرفاً جنسیتی نیست، بلکه برآیند یک ساختار نابرابر است. بیان این واقعیت به طور ملموس‌تر یعنی اینکه من در ایران بارها احساس غیر خودی بودن را تجربه کردم، نه به خاطر انتخابم بلکه به خاطر هویتم. کودکانی را دیدم که به خاطر فارسی صحبت نکردن تحقیر و حتی تنبیه بدنی می شوند. امروز بخشی از جوانان بلوچ از شدت تجربه تبعیض تلاش می کنند زبان بلوچی خود را کمتر به کار گیرند و فارسی را بدون لهجه یعنی با لهجه تهرانی بیان کنند.
تا شاید کمتر غیر خودی به حساب آیند. اما این یک انتخاب آزاد نیست. این نتیجه یک فشار ساختاری است. وقتی انسانی احساس کند برای پذیرفته شدن باید از زبان و فرهنگ خود فاصله بگیرد، در واقع بخشی از هویت خود را از دست می‌دهد و جامعه‌ای که هویت‌هایش تضعیف گردند در حقیقت در مسیر نوعی نسل کشی تدریجی روبرو می‌گردند. در مقابل من در تجربه دیگر در سوئد با رویکردی متفاوت روبرو شدم. به من به عنوان یک مادر گفته شد که با فرزندم به زبان مادریم صحبت کنم. نه تنها به عنوان یک حق، بلکه به عنوان یک ارزش. کودک از همان ابتدا می‌آموزد که می‌تواند خودش باشد و در عین حال بخشی از یک جامعه مشترک. در مدرسه، در بیمارستان و در ساختارهای اجتماعی اصل بر برابری است. این تجربه یک پرسش اساسی ایجاد می‌کند. چرا در کشور سوئد که من در آن یک مادر مهاجر بلوچ هستم می‌توان تفاوت‌ها را پذیرفت و به آنها میدان داد، اما هویت‌های غیر فارس در کشور ایران، یعنی در جغرافیای سیاسی خود، تا همکنون احساس بیگانگی می‌کنیم؟ پاسخ روشن است. مسئله در نوع نگاه و در ساختارهای قدرت است. عدالت پدیده‌ای تفکیک پذیر نیست. بنابراین تحقق حقوق زنان بلوچ بدون تحقق عدالت ساختاری و در سطح ملی ممکن نخواهد بود اگر ما تصمیم گیری در قدرت سیاسی و در توزیع منابع سهم واقعی داشته باشیم، آنگاه تبعیض معنای خود را از دست خواهد داد. از همینجا به ارزشمندی و اهمیت مفهوم ایرانی بی تبعیض میرسیم. ایرانی که در آن همه مردمان با هویت‌های تاریخیشان و هویت‌های تاریخی متکثرشان به رسمیت شناخته می‌شود و در سرنوشت خود مشارکت دارند. اما این هدف بدون تغییر در ساختارها محقق نمی‌شود. بنا به فرمایش دیروز جناب آقای آهی برای داشتن یک ایرانی خوشبخت، برای مردمان آن ما نیازمند گذار از ساختار تمامیت خواه اقتدارگرای متمرکز کنونی به آنچنان ساختاری می باشیم که در آن قدرت سیاسی به طور قانونمند درباره منابع و تصمیم گیری در میان دولت مشترک سراسری و دولت‌های منطقه‌ای تقسیم گردد و از طریق دادگاه قانون اساسی مورد محافظت قرار گیرد. این ساختار نه تهدیدی برای وحدت، بلکه شرط پایداری همزیستی مسالمت‌آمیز و سبب رشد و توسعه پایدار اقتصادی و دموکراسی خواهد گشت. تجربه‌های موفق در جهان نیز نشان دادند که پذیرش تنوع و استقرار آزادی و برابری همبستگی ملی سراسری را تقویت خواهد نمود. به عنوان یک زن بلوچ تاکید می‌کنم ما خواهان تقابل نیستیم، بلکه خواهان مشارکتیم. ما خواهان امتیاز ویژه نیستیم، بلکه خواهان استقرار کرامت انسانی و عدالت هستیم. مسئله امروز آینده ایران است. ایرانی که متعلق به همه مردمان ایران باشد، نه متعلق به اتنیکی خاص با زبان و مذهب و فرهنگ آن، تا این گونه ایران متعلق به همه و همه متعلق به ایران گردند. سپاسگزارم.
شما فکر کردید از شر من راحت شدید، من متاسفانه هنوز اینجام. آقای آسو حسنزاده، مدرس حقوق در دانشگاه کاتولیک لیان. البته الان من همه چی هستم به جز مدرس حقوق اینجا. سلام عرض می کنم خدمتتون. من در ابتدا لازم می دانم که از طرف جناب کاک خالد عزیزی سخنگوی حزب دموکرات کردستان ایران نکاتی عرض کنم. همانطور که می دونید حزب دموکرات کردستان ایران به ایشان مأموریت داده بود که در این روند کنگره آزادی ایران حزب دموکرات رو نمایندگی بکنه. در نشست مقدماتی اینجا ایشون تشریف داشتن و شرکت فعال داشتن، ولی برای این یکی نشست بسیار مهم متاسفانه به دلیل پیشامدهای غیر منتظره و موانع شخصی و با اینکه بسیار علاقه‌مند بود که اینجا حضور داشته باشند نتونستند تشریف بیاورند. به همین خاطر همانطور که البته قبلا هم فکر کنم آقای حسامی و دوستان اعلام کرده بودند، ایشان من رو مأمور کردند که پیام دوستی و پوزش ایشون رو به شما برسونم و تأکید کنم از جانب ایشان و از جانب حزب دموکرات کردستان ایران که حزب دموکرات کردستان ایران از همه تلاش‌های واقعی برای ایجاد چارچوب‌های فراگیر و اتحاد واقعی جریانات سیاسی و مدنی مخالف جمهوری اسلامی و خواهان تغییر حزب دموکرات پشتیبانی میکنه. ایشون و حزب دموکرات کردستان مخصوصاً این یکی چارچوب را که در حال شکل گیری هست هنوز بسیار ارج می‌نهد. ایشان به شخصه و حزب دموکرات کردستان در ابتدای کار با شما بود و در ادامه کار هم با شما خواهند بود و طبیعتاً با در نظر گرفتن مبانی سیاسی حزب دموکرات و احزاب عضو ائتلاف نیروهای سیاسی کردستان ایران، صرف نظر از اینکه در زمینه سازوکارها و خروجی این نشست امروز چه تصمیماتی گرفته میشه و در این زمینه شاید حزب دموکرات و شخص کاک خالد حتما ملاحظات خودشون رو خواهند داشت، ولی در هر صورت از همراهی ایشان و حزب دموکرات مطمئن باشید. الان به دلیل اینکه به صفت شخصی خودم هم من در پانل بودم، شبکه رو تغییر میدم، کاسکت رو تغییر میدم و به صفت شخصی عرایض خودمون به عنوان پانلیست عرض میکنم. دەمەوێت وتەکانم بە تاقیکردنەوەیەک دەست پێ بکەم. ئێمە کورد لەو کۆبوونەوەیدا کەمینەین، بەڵام ئێستا ئەمن دەتوانم تەنیا لە ڕێگای زمانەوە زۆرینەی ئێوە کە لە من تێناگەن بخەمە دۆخێک کە لەودا دەسەڵات لە لای ئێمەیە و ئەوە ئێوەن کە دەچەوسێنەوە چونکە لە من تێناگەن. ببخشید یادم رفت باید فارسی صحبت بکنم. اکثریت شرکت کنندگان در این جلسه فارسی زبانند و یا فارسی بلدند و ما کردها اینجا اقلیتیم. با این حال همین الان من فقط با چند تا کلمه کردی قدرت رو در دست گرفتم
و شماها رو در موقعیت نامطلوب و نامساعدی قرار دادم. یعنی همون چیزی که بیشتر از 100 ساله که در ایران در جریانه، یعنی بخشی از مردمان کشور که هیچ داده علمی ثابت نمیکنه که اکثریت جمعیت کشور رو تشکیل میدن، از طریق هویت ملی و از طریق زبان بر بقیه که احتمال بسیار دارد که اونها که هویت ملیشون، هویت فرهنگی و زبانیشون متفاوته، اونها اکثریت باشن، ولی اقلیت بر اکثریت حاکمه. طبیعتا من هم مثل بقیه دوستان از برگزار کنندگان این همایش به خاطر اینکه تونستید طیف چنان متنوع و گسترده‌ای از مخالفان جمهوری اسلامی رو اینجا دور هم جمع بکنید تشکر کنم. واقعا جای تحسینه. من هم از ظرفیت و رواداری منحصر به فردی که اینجا مشاهده میشه خوشحالم، ولی اگر میخواهید که فراتر از مرامنامه متواضعی برید که در وبسایت کنگره آزادی ایران منتشر شده، ایجاد یک بستر مساعد، یک بستر با ظرفیت برای صداهای متفاوت کافی نیست. چه بسا صداهای مختلف میشه به کاکوفونی منجر بشه. هنر اینه که چند صدایی رو به هم صدایی تبدیل کنیم و برای این کار ما به بیشتر از رواداری احتیاج داریم، به رواداری نتیجه دار، به کثرت‌گرایی واقعی که از نگاه من و از نگاه ما در مهمترین بعد آن، یعنی خصلت کثیرالمله ایران، این گونه که باید اینجا بیان نمیشه. فرانسوی ها میگویند گاو را باید با شاخهایش گرفت. من هنوز اینجا این رو نمیبینم. ما اغلب از آزادی و برابری صحبت میکنیم، ولی نمیگوییم که این اصول چگونه در ساختار سیاسی و اداری تجسم پیدا میکنند. دوستان، چطور میشه از ایران کثرت‌گرا و ایران بدون تبعیض سخن گفت ولی این کثرت را تعریف نکنیم و مشخص نسازیم که منظور ما از تبعیض در قبال کیست و سوژه تبعیض رو به رسمیت نشناسیم؟ چطور میشه از همگرایی برای ایران فردا، از همافزایی برای ایران فردا و الگوبرداری از سازوکارهای مشارکتی سخن گفت ولی نگوییم که اونایی که قرار ایران فردا رو از نو بسازند چی هستند؟ احزابند، افرادند، شهروندانند، ملیت ها هستند و به راهکارهای تقسیم قدرت نیندیشیم. دیروز در کنار صحبت‌های بسیار خوب و امیدوار کننده‌ای که ایراد شد، بعضی‌ها متاسفانه موضوع ملیت‌های ایران رو به هویت شخصی تقلیل دادند و گفتند درمان همه دردها در ایران فردا فقط و فقط حقوق شهروندیه. دوستان، هویت یک انتخاب یا یک اعتقاد فردی نیست، یک واقعیت عینی در بعد جمعی که برای همه ما مطرح است. اینجا دوستان طوری میگویند اتنیک ها که انگار یک عده‌ای از آدم‌ها در ایران برخلاف بقیه پیشونی خودشون رو تاتو زدند.
اگر ما اتنیک هستیم پس شما چه هستید؟ حقوق شهروندی به تنهایی نمیتونه جوابگوی ضرورت بازتاب کثرت فرهنگی در بستر سیاسی و ساختار حکومتی گردد، چون صحبت از جامعه‌ای که خود را خلق یا ملت و دارای حق تعیین سرنوشت میپندارند. حالا اگر همانطور که دیروز آقای علیجانی عزیز به درستی اشاره کرد که برای ایران فردا کسی نباید به دنبال حد اکثر خواهی باشه، به فرض اینکه یک ملت حد اکثر حق خودش که استقلال هست ازش منصرف بشه و مثلا به خواست خودمختاری یا فدرالیسم اکتفا بکنه، من از شما میپرسم طرف مقابل یعنی مرکزگرایان حاضرند از حد اکثری که برای خودشون در نظر میگیرند چه مایه‌ای بگذارند؟ امیدوارم اینجا کسی از این که من واژه ملت را برای کردها به کار میبرم دلخور نشه. اگر مردم کاتالون و کبک و اسکاتلند رسما و در بستر حکومتی خودشون رو ملت حساب میکنند، چرا کردها نباید این حق رو داشته باشند؟ اینکه وحدت سیاسی و کثرت فرهنگی با هم در تعارض باشند یا نه در دست شماها خودتون هست. درسته خوانش تاریخی و نگاهمون به جایگاه گروه‌ها و راه‌حل‌های نهادی بسیار متفاوته، ولی اگر اراده وجود داشته باشه و به جای استیلا طلبی و همدیگر هراسی آرمان برابری و عدالتی را در موقعیت برابر سیاسی و در حیطه حقوقی دنبال بکنیم، بررسی بکنیم، دستیابی به سنتز کاملا مقدور و ممکن هست، همانگونه در کشورهای دموکراتیک دیگر که چند ملیتی هستند ممکن بوده. در همین کشوری که این نشست برگزار میشه. من قرار بود به جای 2 نفر صحبت بکنم، ولی در هر صورت مخصوصا که اون یکی هر کسی نیست. ولی نگران نباشید، الان تمومش میکنم. من خودم رو واکسن کردم. شما ادامه بده. در هر صورت تا جایی که من از کاک آرام خیلی میترسم، در هر صورت تا جایی که به حزب دموکرات کردستان ایران و ائتلاف نیروهای سیاسی کردستان ایران برمیگرده، نه فقط انتظارات مردم کردستان بلکه مصوبات ائتلاف هم آنها را ملزم میکنه که عضویت در هر ائتلاف سراسری را به رسمیت شناختن کثیرالمله بودن ایران مشروط کنند. اگر ما کردها مهمون هستیم، هم به شما، هم به سرود ملی شما، به پرچمتون و به موزیک 100% فارسی که دیروز نواخته شد احترام میگذاریم. ولی مهمون چون کار داره باید بره و خواهد رفت. ولی اگر همان گونه که میفرمایید کردها صاحب خونه هستند و ما سوژه مؤسس هستیم در بازسازی ایران فردا، ما به جایگاهی کمتر از برابری کامل با ملیت حاکم در بازتعریف ایران، چه نمادهایش و چه ساختار سیاسیش راضی نخواهیم شد. نکته آخر، بازسازی اعتماد که دیروز بسیار ذکر شد بسیار خوب است، ولی به نظر من 100 سال بی‌اعتمادی رو
نمیشه با 100 تا کلمه زیبا جبران کرد. در تاریخ و زندگی ملت‌ها زخم‌هایی هست که برای التیام اول باید باز کرد، سپس دوباره دوخت. میدانم کار آسانی نیست و صبر و حوصله و پشتکار و باجدهی از هر طرف رو میخواد، ولی با کتمان یا ابهام هیچ مشکلی رو نمیشه حل کرد، چه بسا شکاف‌ها عمیق‌تر و واگرایی غیر قابل بازگشت میتونه بشه. سپاسگزارم. عالی بود، قربونه، مرسی. من مجبورم، یعنی به من گفتن 2-3 تا نکته رو یادآوری کنم. اولا اینکه خیلی تشکر از تلویزیون سراسری زن زندگی آزادی که اینو مستقیم از ستلایت داره پخش میکنه، خیلی ممنونیم. دوم اینکه من دیروز یه اشتباه بزرگ کردم، همایون مهمنش رو از جبهه ملی معرفی کردم. ایشون از سازمان جبهه ملی خارج از کشور هستند. خیلی ممنون. بهزاد کریمی از حزب چپ ایران. بهزاد جان. سلام خانم آقایون، عزیزان، دوستان. تشکر میکنم از دعوت و دست مریزاد میگم به زحمات کشیدین، این جمع رو جمع آمد کردین. زنده باشین. من دیروز سیمین صبری عزیز به زبان مادریمون با شما سلام علیک کرد، دیگه منو بی نیاز کرد، ولی من میخوام به زبان ارتباطی کشورمون، زبان فارسی که صیقل یافته طی تاریخ باشندگان این سرزمینه، با هممیهنانم صحبت بکنم. انسان‌ها برابر حقوقند و در نتیجه زبان‌ها هم برابر حقوقند. من با اجازهتون میخوام از سیاست شروع کنم و به نقش راه برسم. در سیاست دوستان قابل فهمه که این انگیزه این گرد آوردن این جمع به نام کنگره آزادی ایران کشتار مهیب دیماه بود، ولی زمانی که تشکیل شد مسئله مرکزی ما این جنگه. من شخصا انتظار داشتم که گردانندگان یکی از پانل ها رو به این مسئله مرکزی اختصاص میداد. بمب، موشک، ویرانی آنچه که فقط مربوط به جمهوری اسلامی نیست، ساخته مردمه، سرنوشت آنی و آتی این ملت و مردمه. ما باید باش تماس بگیرفتیم و تماس بگیریم. الان جدا از این تحلیل و تبیین این که چرا جنگ شد، از کجا شروع شد، به کجا رسید، که قدمت داره، در حاکمیت 47 سال این جمهوری اسلامی قدمت داره، اما اکنون این جنگ در گرفته. ما باید با صدای بلند خواهان قطع بیدرنگ جنگ بشیم. و من امیدوارم پیام سیاسی این کنگره به گوش تیزی که الان جامعه داره با این پیام برسه. هر جمعی مثل این جمع
توجه کنیم. رویشش، شکوفاییش به اینه که در همون آغاز خودش رو در کدام چهره سیاسی معرفی کرد. این جمع باید با این چهره خودش رو معرفی میکرد و بکنه. تمام. متشکرم. برسم به اصل موضوع. ببین من در پانل الان این تبعیض قرار دارم. من یک جمله میگم و این رو موکول میکنم به دوستان عزیزانی که در معرض انواع تبعیضات هستن. مستقیما از دیروز حرف زدن، عالی حرف زدن و الان امروز ادامه دارم. اونم اینه که ما با یک نظام حکومتی و با یک رژیمی روبرو هستیم که اگر بخوایم یکی از بهترین فرمول ها رو در تعریفش بکنیم چیست؟ نظام تبعیض بنیاد، کلکسیون تبعیض هاست. از این نظر رکورد زده واقعا، از همون روز اولی که مستقر شده تا ادامه داره. در برابرش یک جامعه تبعیض ستیز، انواع تبعیض‌ها از دل خودش انواع جنبش‌های تبعیض ستیز داده بیرون و سرنوشت آتی ایران رو همین جماعت تبعیض ستیزا رقم خواهد زد و در همگراییشون، در انتگره شدن ضد تبعیض‌ها. بنابراین من به همین اکتفا میکنم و از این چند دقیقه که دارم برمیگردم به موضوعی که میخوام صحبت کنم. اونم اینه دوستان، کجا میخوایم بریم؟ اومدیم نشستیم، حرفا خیلی خوبی زده شد، زیرسازی کردیم، منم راحت کردیم، میگم منم وارد نمیشم، کثرت، تنوع اینا. تبعیض‌ها گفتم دیگه، اسماعیل عبدی اینجاست، صحبت خواهد کرد از جنبش‌های مدنی، یا دوستان دیگری که صحبت کردن از خانم‌های عزیز متعلقین به ملیت‌ها و تحت ستم، تحت تبعیض و همه اینا، جوانا، اهل فرهنگ. اما این که ما کجا می‌خوایم بریم؟ دوستان عزیز توجه کنیم. ما اینجا اومدیم همه صحبت می‌کنیم و پا میشیم میریم، نسپاریم به دست یک تعداد فقط معین، دستشون در نکنه، زحمت کشیده ما رو جمع آوردن، اما مخاطب قرار بدین. دیروز اینجا صحبتی شد در مورد اپوزیسیون که اپوزیسیون ایلس بود. دوستان اپوزیسیون ایران، ببخشید من حرفی میزنم، من زیسته، من 61 سال و به اعتبار 62 سال من در اپوزیسیون بودم. من از زیست خودم صحبت میکنم. وقتی نگاه میکنم اپوزیسیون کنونی ایران یکی از بالغترین، یکی از رشد یافته‌ترین اپوزیسیون هاست و این همون اپوزیسیون اتفاقا سیمای ایران آینده است. اپوزیسیون رو نقد کنیم، نقد گفتمانی، نقد پراتیکال، کرداری، اما به سرش نزنیم، خودمون رو کم دست کم نگیریم. اینو من جدی میگم، اینو من در قیاس نه فقط با کشورهای منطقه، حتی فراتر میرم. اپوزیسیون دست کم نگیریم، خودمون دست کم نگیریم. بنابراین ما اهل نقدیم. همینجا من میخوام این گردانندگانی که ما آنجا پا میشیم میریم، اسمش از چیه؟ اصلا نظر من اسم درستش باید دبیرخانه باشه، نه فراتر. ما باید بگیم دوستان کجا میخوایم بریم. ببینین این بافتار رو نگاه کنین و امتدادش در بیرون. این بافتار سکولار دموکرات و این بافتار احتیاج داره به ساختار. چقدر دارم وقت؟ من وقتم تموم شده؟ نه من بس اجازه بدین به آسو دو نفره داد، به من 1.5 نفره وقت بده حرفمو بزنم. ببینین دوستان عزیز، این بافتار باید ساختار خودش رو پیدا کنه. اولی هم نیستیم ما الان 25 ساله انواع این جماعت رو داریم، ولی ما باید آسیب شناسی بکنیم. چرا جمع آمدن و سریع اصلا پاشیدن؟ چرا فرو کاهیدن به جریانات کوچیک؟ اینا رو بشناسیم. وقت نیست. من در نوشتاری که تقدیم خواهم کرد اونجا صحبتامو آوردم، ولی تأکید میکنم این الان باید استگاهی که الان هست اینو درست تعریف کنیم.
این ایستگاه اسمش گفتگوست. در گفتگو رو تثبیت بکنید، عجله نکنید. بله با تأخیر عجیبی روبرو هستیم، همین اپوزیسیون عاقل با تأخیر، اما چاره تأخیر تأجیل عجیب غریب نیست. باید خیلی با سنجیده، امیدوارم که این جمع گسترش پیدا کنه، منقبض نشه و ما موظفیم همه تجاربی که داشتیم اینا روی هم بریزیم، به سود اینجا بکنیم. زنده باشین، موفق باشین. من خیلی ممنون. من لازم یادآوری کنم، ببینید برنامه ها تنظیم شده، 1 ساعت هم ساعت ها رو کشیدن جلو، ولی واقعا این دلم میخواد 2-3 نفر دیگه توی این پنل هستن، من دلم میخواد لطفاً وقت رو رعایت کنید. این تبعیض نیست، این اقدام مثبت رو ما انجام دادیم. فکر کنم که پنل های بعدی و بعد وقت شما ارزشمنده، خواهش میکنم 5 دقیقه، حالا 1 دقیقه این بر اون برم مهم نیست، ولی وقتی 2-3 دقیقه میشه تمام برنامه به هم میریزه. خیلی ممنون. یونس شاملی، مرسی. یونس شاملی، مشاور کمیته مرکزی حزب دموکرات آذربایجان. به ما که رسید وقت تنگ شد. بله، عرض شود که اولا سلام عرض می‌کنم خدمت همه و سالن بسیار جونداریه، هیجانداریه، ولی دیروز هم خیلی صحبت‌های عالی و بهتری شد دیگه، اصلا جا نداره چیزی بهش اضافه کنیم. ولی یک چیزی کم داشت. بهزاد عزیز اشاره خوبی کرد که موضوع اصلی مسئله ایران مطرح نشد، انگار اتفاقی نیفتاده در ایران، یعنی مثل طبق معمول داریم میگذرونیم اینجا. ببینید دوستان، تقریبا چند هفته پیش بود که همین کنگره اینجا جمع شده بودیم، تو لندن برنامه داشتیم در مورد مثل صحبت گذار از جمهوری اسلامی، اتحادها، ائتلاف‌ها، اینا صحبت میشد. بعد برنامه‌ای بود که به اصطلاح ائتلاف‌های سیاسی درستی ایده بهتری مطرح بشه که ائتلاف‌های سیاسی وسیع‌تر ایجاد بشه. ما هم خودمون در کنگره مشترک جمهوری‌خوان دموکرات و فدرال دموکرات دور هم جمع شدیم، نزدیک 13 تا تشکل سیاسی و غیر سیاسیه، با 4 بلوک دیگه جمهوری‌خواهی کنار هم هستیم که شده الان مجموعاً 5 بلوک جمهوری‌خواهی برای نزدیک شدن جمهوری‌خواها برای ساختن ائتلاف، تاثیرگذاری در سیاست. ولی حادثه بسیار مهمی در ایران اتفاق افتاده. حادثه افتاده که ما نمیتونیم دیگه تأثیری در ایران بذاریم، یعنی در این حد. بسیار سورپرایز شدم که تمام دیروز اصلا در مورد حادثه‌ای که در ایران رخ میده، یعنی جنگ، انگار مثلا ما داریم با عمانی، با کویتی داریم میجنگیم که مثلا فردا پس فردا خواهد گذشت. ولی یا من سیاست نمیدونم یا دوستان به مسئله اصلی توجه نکردن. سرنوشت ایران در حال ورق خوردن، الان سرنوشت ایران در حال ورق خوردنه. دیروز اگه خبرها رو گوش میکردی، نیروی زمین داره میاد اونجا، یعنی امریکا تا به قصدش اونجا نرسه که ولکن معامله نیست. خب اگر آمدیم، من فکر میکنم حتی شعار برای نه به جنگ هم چیز نیست، راه علاجی نیست. اگر به ما گوش میدادند و ما این توانایی رو داشتیم که میتونستیم شعار نه به جنگ رو بدیم و جنگ رو بخوابونیم، مطمئنا ما این توانایی داشتیم که جمهوری اسلامی رو هم تغییر بدیم، اگر این توانایی رو داشتیم. ولی شعار سرنوشت جنگ رو تعیین نخواهد کرد. ببینید امروز الان اونجا داره مسائلی پیش میره، امریکا اونجا هستش و با این وضعیتی که داره پیش میره، 2 آلترناتیو، 2 سناریو در پیشه. همه با به این دقت با این 2 سناریو، یا سازش امریکا با این رژیمه، یعنی یه جایی جناحی پیدا میکنه که حاکمه، از این جناح حاکم، و اینو اونجا برقرار میکنه و برمیگرده نیروهاشو. یعنی کاری که در افغانستان کردن با طالبان ها، یعنی سازش کردن، یه طالبان دوره دوم برگردوندن. یا اینکه نه، به اصطلاح از این رژیم میگذره، یه گشایشی، یعنی دیگه
رژیم جمهوری اسلامی با دکترین جمهوری اسلامی و ضد اسرائیل ضد امریکا تموم میشه، یه فضایی باز میشه به اصطلاح. تو اون فضا ما نمیدونیم چه نوع فضایی باز میشه، ولی در اصل جمهوری اسلامی نیست. اونجا شاید یک روزنه هایی برای تحول در ایران ایجاد بشه. خب دوستان، در اونجا قضیه باز هم فرق خواهد کرد. خب اگر جنگ با جمهوری اسلامی، یعنی این سناریوی اول انجام بشه، همه اینایی که ما دور هم جمع شدیم هیچ کاری نمیتونیم بکنیم. ببین اپوزیسیون کار شعار دادن نیست. این اپوزیسیون که دیروز صحبت‌های بسیار زیبایی شد، هیچ کدوم از این صداها به ایران نمیرسه. به 1% ایران، 2%، 3% ایران میرسه. 95%، 98% ایران از این مردم ایران از این مسائل باخبر نیستن و اون مردم سرنوشت سیاسی آینده ایران تعیین خواهند کرد. اصلا دیروز یک نفر صحبت نکرد که آقا جان این پیام‌های ما چگونه به ایران برسه. بگیم که کنگره آزادی ایران امکان مالی وجود داره، یه تلویزیون باز کنید. با این تلویزیون باز کردن برای ایران آلترناتیو درست کردن. چی میگفتن برای عراق؟ میگفتن چلبی سازی کردن برای ما. خب هیچ کسی رو نخواست و همه صحبت‌های زیبا شد و گذشت. یعنی اینکه این پیام‌ها به ایران نمیرسه. خب در آلترناتیو دوم که ممکنه گشایشی باشه، یعنی فکر میکنید امریکا میخواد همینجوری از اونجا برگرده؟ یعنی کشور ویران داره میشه، جنگ بسیار وسیع. یک موضوع دیدم، صحبتم تمام میشه ولی به هر حال 1 دقیقه من فرصت بدید. من دیروز دیدم یک دختر تبریزی زیر آوار مونده بود و یک کارمندی که به استعمال آتش نشانی می‌برد. واقعا هر لحظه، هر دفعه دیدم گریم گرفته. وضعیت اینجوریه و امریکا از اونجا راه بازگشتی نداره. ما دیگه به عنوان اپوزیسیون در شرایط کنی با این وضعیت که ارتباط درستی با مردم ایران نداریم، این اپوزیسیون ارتباطی با مردم ایران نداره به دلیل استبداد 100 ساله ایران. باید برای این کاری کرد، چاره‌ای کرد. به جای جمع شدن در اینجا یک تلویزیونی که بتونه رقابت کنه با کمپانی‌های به اصطلاح تبلیغاتی دولت‌های خارجی که برای ما چلبی ساختن، یک کاری برای اونجا انجام بدن. اون کار موثری است. ولی این جمع شدن ها بی تاثیر نیست. این گشایش اگر باشه، یعنی اگر حاکمیت ادامه پیدا کنه، ما هممون و کشور ایران و مردم ایران بیچاره میشن. این دولت اگر بمونه به ما خواهد گفت بعد از جنگ، میگه من که با بزرگ قدرتمندترین ارتش دنیا نتونست چیره بشه، شما میخواین برای ما چیره بشید؟ یعنی مردم ایران و این کشور ایران واقعا بیچاره خواهد شد. اما اگر گشایشی بشه، این جمع شدن ها، این ائتلافایی که داریم انجام میدیم، برای اون روزنه‌ای که باز خواهد شد تاثیر مثبتی خواهیم گذاشت. متشکرم. مرسی. نوری الحمزه، پژوهشگر سیاسی و تحلیلگر. 5 صفر جلوش بذار، صفر عددی نیست چیزی. سلام دوستان، وقتتون بخیر. متشکرم از فرصتی که به من دادید در جمع شما صحبت کنم. صدام به آخر برسه. ضعیفه؟ الان بهتر شد؟ روز گذشته در طی صحبت‌های جناب آقای تقوایی از حزب کمونیست کارگری صحبت‌های بسیار خوبی داشتند و من اینجا اومدم یه اعتراضی کردم آخرتر. چرا؟ صحبتش بسیار خوب بود همزمان، اما یک ضرب المثل غیر دقیق به کار بردن و قرار دادن مهاجران افغانستانی به ایران در کنار مردم عرب و این شایبه ایجاد می‌کرد برای کسی که ایران رو نمی‌شناسه و خارج از این سالن هست و احتمالاً این صحبت‌ها ترجمه میشه به زبان‌های دیگه کشور نخواهند فهمید که مردم عرب ایران چقدر هستن، کجا هستن، کی در اون سرزمین ساکن هستن، کی الی آخر. به همین دلیل من دیروز اومدم اینجا یه اعتراض کوچیک کردم، خواستم تصحیح کنم و امروز تکرار میکنم که صدام به آخر سالن هم برسه. جمعیت عرب ها در ایران حدود 10 میلیون نفر هست. 7 میلیون در جنوب و جنوب غرب زندگی میکنن و حدود 3 میلیون نفر هم در داخل ایران از خراسان تا استان فارس تا تهران و کرج و اصفهان ساکن هستند. اما در مورد وضعیت حالی ایران دوچار یک جنگ هیبریدی شده، یعنی یک جنگ ترکیبی هست که این جنگ خارج شدن ایران از اون در واقع به صورت سالم یک مسئله
باید بگیم معجزه آسایی خواهد بود اگر خارج بشه سالم. اتفاقاتی که داره میاد و سلاحی که داره میاد و ندانمکاری هایی که جمهوری اسلامی داره در واقع از خودش نشون میده و گسستگی فرماندهی و تصمیم گیری استراتژیک در ایران رو به لحظه صفر استراتژیک رسونده. در علوم نظامی لحظه صفر استراتژیک لحظه‌ای هست که نظام در واقع در حال سقوط هست و همزمان نظام جدیدی جایگزین نیست. اون لحظه خلأ یا صفر استراتژیکه که احتمالاً اکثر سازمان‌های امنیتی دورادور ایران و کشورهای توی اون لحظه سرمایه گذاری میکنن که همونجا وارد بشن و بتونن در واقع نیروی خودشون رو بچینن یا به قول معروف از وضعیت پیش آمده از آب گلالود ماهیگیری کنن. حالا برای اینکه شمای شهروند ایرانی، من شهروند ایرانی، سایر مردم ایران این آب رو در واقع بذاریم زلالتر باشه، گلالود نباشه و کشور همسایه‌ای که با ما مشکل داره نیاد و در واقع امنیت ما رو بیش از این در واقع مختل نکنه، چیکار باید بکنیم؟ در ساختار کنونی ایران و مبارزه مردم پیرامون ما شاهد هستیم که نیروهای مسلح فراوانی در واقع شکل گرفته، مثل پیشمرگه‌های کرد. من فکر می‌کنم پیشمرگه‌های کرد 60-70 سال که عمر دارن به استمرار پیدا کردن و خودشون رو حفظ کردن، سازمان دارن و الی آخر، به هر دلیلی تا الان خود در مشغول مبارزه هستن. این نسخه رو ما میتونیم تاثیر در واقع به گونه‌ای تکثیر کنیم در سایر استان‌ها. یعنی در مناطق مردم عرب این نیرو به قوه وجود داره، در مناطق بلوچستان هست، در آذربایجان هست. اگر این نیرو تکثیر بشه میتونه مدیریت زمان و اون لحظه صفر استراتژیک رو در واقع مدیریت کنه و اجازه نده سازمان‌های امنیتی خارجی، کشورهای همسایه و دیگران وارد بشن و امنیت موجود رو در واقع مختل کنن. یعنی زنجیره اقتصاد، زنجیره کمک رسانی به مردم، زنجیره در واقع امنیت رو مختل نکنن. برای این ما استفاده از نیروی مردمی رو نیروی یک کار بهینه و استراتژیک می‌دونیم، ضرورت استراتژیک می‌بینیم، نه در واقع و کمکی به معماری امنیتی از بالا از پایین به بالا. تا حالا هر چه داشتیم در انقلاب 57 معماری امنیتی در واقع از بالا به پایین بود که شاهد هستیم که مثلا جبهه ارتش و سپاه تازه تشکیل شده اومدن سرازیر شدن به سمت شهر محمره و کوچکترین اعتراض مردم در واقع به خاک و خون کشوندن. صدها نفر از مردم عرب در محمره در 9 خرداد 58 کشتار کردن. همینجور در سنندج کشتار کردن، در جاهای دیگه کشتار کردن به بهانه تجزیه طلبی. فقط این نیروها در واقع چیزی جز مطالبه مسالمت آمیز، مطالبه در چارچوب ایران نداشتند، اما همواره مطالبات اونها در واقع در قالب تجزیه طلبی و ناامنیتی به صورت امنیتی پاسخ داده میشد و به همین دلیل ما اکنون نیازمند این هستیم که الان سپاهی که در حال اضمحلال هست و ارتشی که در واقع آنچنان امیدی بهش هم نیست، ما نیازمند نیروی امنیتی استراتژیکی هستیم که از دل مردم میاد. این نیرو هم در واقع اقبال محلی داره، هم با زبان مردم اونجا آشنا هستش و هم از بطن جامعه هستش و در واقع خودش رو بر وضعیت موجود تحمیل خواهد کرد. تحمیل سلبی نه بلکه تحمیل مثبت، به معنای اینکه توان ارتباط گیری، توان مدیریت و همزمان در واقع فرمان پذیر هست و همزمان هماهنگی پذیر هست. یعنی نه اینکه سرخود باشه، طغیانگر باشه و الی آخر. این نیرو میشه رو در واقع در موردش فکر کرد و من فکر میکنم که ایرانی که در اکنون به لحظه صفر استراتژیک داره نزدیک میشه و شاخص شکنندگی بر طبق بنیاد صلح آمریکا، شاخص شکنندگی ایران در سال 2024 82.9%. اکنون با جنگ 12 روزه، با جنگ کنونی، حوادث دیماه و کشتار مردم، من فکر میکنم این به 90 رسیدن به 90 به معنای لحظه هشدار هست و در واقع خط قرمز هست. خط قرمز رو در واقع کشور رد کرده و به معنای ریزش کل ساختار نظامی، سیاسی، امنیتی و اقتصادی و زنجیرهای در واقع زندگی مردم هست. این لحظه ها رو باید مدیریت کرد و برای این کار نیروی مردمی بسیار بسیار کارا خواهد بود. امیدوارم به نیروی مردمی در واقع تکیه کنید، بهش اعتماد کنید، بهش فرصت بدید، انگ تجزیه طلبی بهش نزنید و در واقع این نیرو رو یک نیروی ایرانی بدونید، نه یک نیروی غیر ایرانی. این میتونه مفید واقع بشه. چرا؟ چون ما سابقه برخورد با نیروی مرکزی داشتیم، سابقه برخورد با ارتش داشتیم، سابقه برخورد با سپاه نیروی انتظامی داشتیم. اینها برای ما غیر قابل اعتماد هستند. نیرویی که ایدئولوژیک شده 47 سال مردم رو میکشه، در دیماه کشت. نیروی ارتشی که اکنون در زادگاه من در حوالی دسفول مثلا اکنون سرزمین و زمین کشاورزی آبا اجداد من رو مصادره کرده، تیپ 2 لشکر 92 زریح اهواز یا دانشگاه آزاد
یا نمیدونم ارتش و سپاه اومدن و نیشکر ساختن بر سرزمین های ما در واقع و زمین های ما رو مسترد کردن، اینها نیروی قابل اعتماد برای من عرب نیستند، برای کرد نیستند. در کردستان کشتار کردن. بنابراین تکیه بر پیشمرگه برای کرد بسیار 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 حیاتی تر، مهمتر، مفیدتر و برای امنیت ایران و آینده ایران بسیار بسیار میتونه کمک کنه. امیدوارم به این موضوع در واقع کمک کنید، این رو در رسانه‌ای کنیم، این مسائل رو در واقع در بطن جامعه اپوزیسیون بس بدیم، از این امور نترسیم. این ما تزیه طلب نیستیم، نبودیم و پیشمرگه کرد میتونه مدافع ایران باشه، همان گونه که قبلا بوده، همان گونه که همین پیشمرگه کردی که در عراق تونست در سال 2014 در واقع از سقوط بغداد به دستش داعش جلوگیری کنه، اکنون پیشمرگه کرد و پیشمرگه یا نیروی دفاعی عرب و بلوچ میتونه از سقوط شهرها به دست تروریسمی که در حال تکوین خودش هست در کشورهای اطراف، ما میتونیم از سقوط شهرهامون جلوگیری کنیم. پیروز باشید. آخرین سخنران این قسمت، ریوار آبدانان، عضو شورای رهبری و سخنگوی حزب حیات آزاد کردستان، پژاک. با درود به همه کسانی که زیبایی رو در مبارزه و مقاومت در راه آزادی، دموکراسی و برابری جستجو کردند و با رنج و خون خودشون راهی جاودانه به سمت آینده روشن ترسیم کردند. ایران در متلاطم‌ترین دوران و در یکی از سرنوشت‌سازترین لحظات تاریخیش به سر میبره. جنگ تمام عیار از یک سو و اراده عظیم مردم برای تغییری انقلابی از سوی دیگه، فضایی بسیار ملتهب و پر از بیم و امید آفریده. اینکه اکنون چه باید کرد و آینده سیاسی این سرزمین چگونه خواهد شد، پرسش‌های بسیار حیاتی و شایان توجهی هستند. باید بی اینکه به دام قالب‌های ذهنیتی رایج یا تقلیدی بلغزیم، جستجوگرانه برای چنین پرسش‌هایی پاسخ‌هایی صحیح و چاره آفرین پیدا کنیم. ما حزب حیات آزاد کردستان پژاک بر این باوریم که همگرایی دموکراتیک میان همه سازمان‌ها و شخصیت‌هایی که خودشون رو در قبال آینده سرزمینشون مسئول میدونن، برای عبور سالم مردم ایران از این پیچ خطرناک تاریخی بسیار ارزشمنده و اهمیت فوق‌العاده‌ای داره. برخورداری از دیدگاهی باز، تکثرگرا، نقادانه و نقدپذیرانه در این راه یاریگر ما خواهد بود. اگرچه اکنون گذار از جمهوری اسلامی اصلی ترین مسئله در برابر آزادی مردم ایرانه، اما به اندازه این موضوع ترسیم افقی شفاف برای دوران پس از جمهوری اسلامی هم بسیار ضروریه. قدم‌های امروزین ماست که فردای ما رو شکل میدن. از این رو جریاناتی که به اصرار تلاش میکنن همه مسائل به فردای پس از سرنگونی جمهوری اسلامی موکول بشن، نمیتونن چشمانداز مثبتی از ایرانی کثرتگرا و دموکراتیک برامون ترسیم کنن. اگرچه نمیتوان همه مسائل رو یکجا و همکنون حل و فصل کرد، اما دست کم باعث اصول و معیارهای مشترکی برای حل مسائل ریشه‌دار و حاد کشور اندیشید و حداقل‌هایی رو مشخص کرد که بشه بر پایه اونها به اجماع دموکراتیک و کثرت‌گرایانه برای اقدامات مشترک دست پیدا کرد. در این مسیر بایستی از پیش‌داوری، رفتارهای تبعیض‌آمیز و برچسب‌هایی که بر خواسته‌های طیف‌های مختلف سیاسی زده میشه خودداری کرد تا بتونیم در فضای سالم صدا و نظر همدیگر رو به درستی بشنویم و نقاط اشتراکمون رو پیدا کنیم. ما هویت‌های مختلف ساکن ایران بایستی دیدگاه‌ها، رنج‌ها و مطالبات همدیگر رو درک کنیم. تابلویی که نظام بیرحم دولت ملت علیه تنوعات هویتی ایران ترسیم کرده
بایستی کنار گذاشته بشه، زیرا چنین تابلوی هرگز نمایانگر حقیقت نبوده و نیست. تجربه 100 ساله دولت ملت در ایران و مبارزات نیروهای مخالف اون نشون داده که نه مرکزگرایی چاره مسائل ماست و نه مرکزگریزی. مرکز باید محلی باشه برای مشارکت همگانی و تصمیم گیری درباره مسائل کلان کشوری، نه کانونی برای تمرکز قدرت. نواحی هم باید با خودمدیریت‌های خودشون در عرصه سیاست به شکل مستمر و فعالانه حضور داشته باشن و بتونن طبق هویت و خواسته‌های مشروع خودشون تصمیم گیری و فعالیت کنن. در این چارچوب از نظر پژاک نظام جمهوری دموکراتیک میتونه یک گزینه مطلوب برای دوران پسا جمهوری اسلامی باشه. اگرچه برای بحث و گفتگو بر سر هر نظام دموکراتیک دیگه‌ای نظیر نظام فدرال دموکراتیک هم آماده هستیم. اینکه چه نوع نظام سیاسی در آینده تأسیس بشه به بحث و گفتگوی شفاف نیاز داره و این مستلزم گشودگی فکری همه طرف هاست. باید مطرح سازی هیچ مسئله‌ای تابو انگاشته نشه تا با بحث و بررسی آزادانه همه پیشنهادات، نظرات و گزینه‌ها امکان اجماع دموکراتیک فراهم بیاد. نکته دیگه اینه که بدون آزادی زنان دموکراسی فقط یک بازی زبانیه. تا وقتی که زنان به مالکان تن و روح و اندیشه و اراده خودشون مبدل نشن و به آزادانه ترین شکل در همه عرصه‌های زندگی مشارکت فعال نکنن، هیچ مشکلی حل و فصل نخواهد شد. اگر ایران تباه شده و استبدادی همواره زیر یوغ مرد سالاری، پدر سالاری و رفتارهای قیم مآبانه بوده، اما ایران آزاد و دموکراتیک قطعاً با اندیشه زنان، اراده و مشارکت زنان این سرزمین شکل خواهد گرفت. انقلاب بزرگ زن، زندگی، آزادی اثباتی روشن بر این حقیقت. به باور ما تجربه دولت مدرن در یک قرن اخیر ایران نشون داد که مهندسی خشونتبار اجتماعی، حذف و سرکوب هویت‌ها و تحمیل یک زبان، یک فرهنگ، یک ملت، یک پرچم و یک مذهب نه تنها چسب اتصال دهنده کارایی در میان هویت‌های مختلف نیست و باعث همگرایی نمیشه، بلکه نتیجه‌ای بجز واگرایی و گسل‌های فزاینده نداره. نیاز شدیدی به روزآمد کردن روابط تاریخی میان هویت‌ها و اتنیک‌های ساکن ایران هستیم. کلیدواژه این کار انتگراسیون یا همپیوندی دموکراتیکه. ایران باید خانه‌ای مشترک و آغوشی باز و پذیرا برای همه ساکنان اون باشه. ما این آغوش باز و پذیرا رو انتگراسیون یا همپیوندی دموکراتیک مینامیم. در صورت ایجاد همپیوندی دموکراتیک همه هویت‌ها و جوامع ایران با رضایت خاطر و اراده آزاد خودشون به جمهوری دموکراتیک یا هر مدل سیاسی دموکراتیک دیگه‌ای که مورد اجماع همه شهروندان و جوامع ملی ایران باشه خواهند پیوست. از دیدگاه ما پژاک تعیین یک استاتوس سیاسی مشخص برای ملت کرد در نظام سیاسی و حقوقی ایران آینده یکی از مهمترین شاخصه های دموکراسی و آزادی خواهد بود. نوع برخورد با این قضیه معیاری خواهد بود برای سنجش اینکه در دوران پسا جمهوری اسلامی تا چه حد از استبداد تاریخی و ستم هویتی نهادینه شده در نظام حکمرانی سیاسی ایران گذار صورت گرفته. در جمهوری دموکراتیک ایران که زمینه سیاست دموکراتیک و حقوق برای همه اتنیکا فراهم باشه، نیازی به اسلحه و درگیری نخواهد بود. ما پژاک به همون اندازه که خودمون رو در برابر آینده سیاسی کردستان مسئول میدونیم، خواهان حضور در شکلگیری ایران نوین و دموکراتیک هستیم. در پایان مراتب سپاسگزاری خودمون رو از همه شخصیت‌هایی که هنگام
بروز مشکل در روند مشارکت پژاک در کنگره آزادی ایران موضع‌گیری شجاعانه و دموکراتیکی از خودشون نشون دادن و حتی عده‌ای از این شخصیت‌های گرانقدر از شرکت در این کنگره انصراف دادن اعلام می‌کنیم. رفتار این عزیزان نشون داد که با وجود میراث شومی که قرنها انحصارگری و استبداد بر فضای سیاسی ایران به جا گذاشته، اما وجدان‌های بیدار، اندیشه‌های آزاد و اراده‌های مستقل همچنان در میدان زندگی حضور دارند و همین یک پشتوانه عظیمه که به مبارزات دموکراتیک خودمون تا رسیدن به آزادی و پیروزی ادامه بدیم. زنده باد مبارزات دموکراتیک مردم ایران. ژن ژیان آزادی. دوستان من مقصر اصلی منم. 30 دقیقه قرار بوده تنفس و پذیرایی باشه. خواهش میکنم 15 دقیقه، تازه من 5 دقیقه رفتم تخفیف گرفتم، 11 و 10 دقیقه توی سالن باشید. پنل بعدی یکی از کلیدی ترین گروه های مطرح هستن. خیلی ممنون. سرنج بدەن چاوەڕێ بن بەم زوانە کرماشانم بە جوانڕۆ و سەلاسەوە بە ڕوانسەر و پاوەوە بە سەرفێڵ و زەهاوەوە بە هەموو هەوراماناتی بە یەک هەڵوێست و یەک پەیام دەست دەخەنە دەستی ئیلام. چاوەڕێ بن چاوەڕێ بن لە ڕستانم خوێنی نوێ ئەڕێژێتە نێو دەمارم، ڕێبواری ڕێگای قازیە و تێکۆشەری ڕێی کۆمارم. پشتی ئیلامم بەرنادا و دەبێ بە دەنگی مەڵەکشا بێدەنگی شەقام ئەشکێنێ و وەک خۆر لە ئاسمانی گەشە. چاوەڕێ بن چاوەڕێ بن سنەی خوێناویم ناتوانێ بێدەنگی شەقام نەشکێنێ، ئەو هەمیشە پێشەنگ بووە و دوژمن بە چۆکدا ئەهێنێ. ئاخر سنە لێوان لێوە ئاخر سنە لێوان لێوە لە لاوی خوێن گەرمی وڵات، پڕا و پڕە لە سرود و دەنگی زوڵاڵی ڕۆژهەڵات. دەستی ئەم شۆڕشەم ئەگرێ و ئەبێ بە سەنگەری ئیلام، دەستی ئەم شۆڕشەم ئەگرێ و ئەبێ بە سەنگەری ئیلام. لە تۆڵەی مەرگی ژینادا ڕائەماڵێ تەختی ئیمام. سرنج بدەن چاوەڕێ بن بەم زوانە مەهابادم لە چوار چرا و سەبڵاغەوە، لەسەر مەزاری پێشەوە و لە مەتەرێزی شاخەوە. تەپڵی ڕاپەڕین لێ ئەدەن دەڕژێنە سەر کوچە و شەقام، خوێنیان خوێنی مەڵەکشایە و دەبنە هێزی ئەژنۆی ئیلام. ئیدی نە ئیلام کۆڵ ئەدا نە ڕاپەڕین کەم ڕەنگ ئەبێ، ئیدی نە ئیلام کۆڵ ئەدا نە ڕاپەڕین کەم ڕەنگ ئەبێ، نە سنەم
نەمەهابادم نەکرماشهەن بێدەنگ ئەبێ ئەم شۆڕشە بەردەوامە تا لووتکەی بەرزی ئازادی ئەم شۆڕشە بەردەوامە تا لووتکەی بەرزی ئازادی ئاخون ستەم کۆتاییان هات پێدەنێینە وەرزی شادی ئاخون ستەم کۆتاییان هات پێدەنێینە وەرزی شادی پێدەنێینە وەرزی شادی لەم وڵاتە بارانی خوێن نەبارێ ڕۆژنیا لەم وڵاتە بارانی خوێن نەبارێ ڕۆژنیا داگیرکەرێ شیوەن نەخاتە شارێ ڕۆژنیا داگیرکەرێ شیوەن نەخاتە شارێ ناوبۆژینی ژێردەستی بێدەنگی و بێ هەڵوێستی ناوبۆژینی ژێردەستی بێدەنگی و بێ هەڵوێستی
بژی هەوڵ و تێکۆشان بۆ ژینی بەسەر بەستی بژی هەوڵ و تێکۆشان بۆ ژینی بەسەر بەستی کانە سووتێ جەرگی دایکی هەژارێ ڕۆژ نییە کانە سووتێ جەرگی دایکی هەژارێ خوێنی لاوان لە چێنگان دەچۆڕێ دێتە خوارێ خوێنی لاوان لە چێنگان دەچۆڕێ دێتە خوارێ کێڵی شەم شەمە کوێرە با وڵاتی من فێرە کێڵی شەم شەمە کوێرە با وڵاتی من فێرە شەرمە بندەستی ئەستن بڕیارێک بدەن دێرە شەرمە بندەستی ئەستن بڕیارێک بدەن دێرە ئەوەی هەرزانەژینە ئەم وڵاتە وێرانە ئەوەی هەرزانەژینە ئەم وڵاتە وێرانە ماڵ بە ماڵی ڕووخەوە کراوەتە بەندی خانە ماڵ بە ماڵی ڕووخەوە کراوەتە بەندی خانە نابۆ ترس و دوودڵی ئەمە ژین نییە ژانە نابۆ ترس و دوودڵی ئەمە ژین نییە ژانە تا ئێمەوە بێدەنگ بین دوژمن سواری سەرمانە تا ئێمەوە بێدەنگ بین دوژمن سواری سەرمانە ونال تمام جهان اردو لکولر بران لروج تن همیشه خون و گیان خویاندان من کوری رو جلاتم اردو سوالاتم نزالی کرماشانم وسانا نمادم ریشه داره نجاتم بدینی وزاتم سربرزم جور براو من لتوان مادم افتخار كم كاي هرسوان منام ويتاسم كرماشانا خاكي سرما يمانا يانم بودنا نزله هرچي كاي هرسوان
بردشخیمان بر بوکینت آغاز پایان است آغاز پایان است این آغاز پایان است شیران است بردشخیمان بر بوکینت آغاز پایان است آغاز پایان است این آغاز پایان است شیران است بردشخیمان بر بوکینت آغاز پایان است آغاز پایان است این آغاز پایان است شادیتن شادی مانه خم تاون خم مانه راو پرا راو سوکه ای جوان رو جافایتی راو پرا زهاوی نوین گی هتاو
هاوە ئەماونە داورەکەی ئاهوراوە کاوەمێران سەنگەری پەنج ئەژنی بەرزی شەهیدێکە مێژوو هاتووە پێش ناشتنی سەردەمێکی بە خوێنی ئەو پیرۆزکە کچانی ڕۆژ لە قەسری شیرینی فەرهاد بە مەشغەڵی هەتاوە خەوی تاریکی تێکەدەن هاوارەکەن ئێمە نانمان لە گەروی شێر دەرهێناوە چۆن مافی خۆ لە دەستی دێ و دەرناهێنین کوڕانی ئاگر و ئیلام و وارسانی ماد و شاکۆ هاوارەکەن هۆ داگیرکەر بڕوانە بۆ ئەو شاخانە کەی وەرزەڕین سەری شۆڕ کرد کەی پەڕوا بوو بە دەشتایی کەی بینیتان بێستون سەری هەڵگرتووە ئەو کات زیاتر دڵنیابن کورد ڕیشەی زیاتر ڕۆچووە ئێوە دەیان جار نێژراون کورد زیندووە و نەمردووە ئیلامی ئاگر و سەنگەر لە فەرهەنگی گشت شەقامێک ترس و لەرزی هاوێشتە دەر هاواری کرد دیکتاتۆری بەخوێن تینوی شاری تاران کە فەس بێنی سنوورەکان ئەخەینە ژێر سێبەری باو ڕەشەبابیت ئەبین بە بەردی ڕوش و سەخت کۆماری سێدارە و پەتبی بۆت ئەبین بە ئاودانان ببیت بە ئاگر و ئاسن ببیت بە ئاگر و ئاسن لێت ناترسین ئەچکەین بە تۆزی سەربانان فکند منظر این موج آتشم بر جان شهر پرگل شیراز رفتم و دیدم ز رنج چهره مردم بود چه برگ خزان سرزمین طربخیز سعدی و حافظ به جا نغمه بلند است ناله و افغان شنیدم که به سلاخانه ها روند مردم زار و گرسنه در کرمان که تا کنند ز خون پر پیاله خورند شامگهان را به جای پاره نان در اصفهان چه بسا مردم فقیر و ذلیل که نیست مسکنشان جز کنار قبرستان به چشم خیش بدیدم که کودکان فقیر
خورند هسته خرما به شهر آبادان، در آن مکان که طلای سیاه ما شب و روز رود به کشور بیگانه همچو آب روان. ز فقر مردم بدبخت زنده در گورند، به پیش دیده مادر پسر سپارد جان. چراغشان نبود شب به کلبه تاریک، اگرچه مرکز نفت است خاک خوزستان. از این مناظر غمگین در شگفتم من، که درد این همه بدبخت کی شود درمان. چرا نباید خوشبخت باشد این ملت، چرا نباید شاداب باشد این بستان. درود و سلام و عرض ادب و احترام دارم خدمت همه عزیزان. پنل جنبش‌های اجتماعی و جامعه مدنی رو آغاز می‌کنیم. من 2 بیت شعر می‌خونم و بعد پنلمون رو مزین می‌کنیم به ویدئویی که بانو منظر زرابی، مادری که 4 تن از عزیزانش رو سپاه پاسداران در هواپیمای اوکراینی کشت، و بعد از اون پنل رو آغاز میکنیم. گیرم گلاب ناب شما اصل غمسر است، اما چه سود حاصل گلهای پرپر است. از من مخواه شعر تری بی خبر ز درد، شعری که خون از آن نچکد ننگ دفتر است. بانو منظر زرابی رو ویدئوش رو با هم نگاه میکنیم. با درود. بیدادی که ما در طول تاریخ تجربه کرده ایم و خود من شاهد زندگان هستم، تنها با کشتن چند نفر به عدالت نمی‌رسد. مسئله ما جلوگیری از تکرار ستمگری و باز تولید تاریخی آن است. پرسش ما این است: چه باید کرد تا این چرخه ظلم به شکل دیگری تکرار نشود؟ در طول تاریخ هر جا ظلم بوده، دادخواهی نیز در پی آن شکل گرفته است، اما استمرار دادخواهی و نتیجه بخش بودن آن نیازمند پشتوانه عمیق از آگاهی تاریخی، فرهنگی و اجتماعی است. باید آنچنان این آگاهی گسترش یابد که همه ستمدیدگان با تمام تفاوت‌ها در حول و امید یک سرنوشت مشترک بسیج و همراه شوند. تنها در این صورت است که اتحاد شکل می‌گیرد و فرصتی فراهم می‌شود تا صدای همه ستمدیدگان تاریخ شنیده شود. دادخواهی حلقه در هم تنیده همه اعتراض هاست در عرصه‌های مختلف اجتماعی و در بستر تاریخ و در جریان جنبش‌های مختلف، به ویژه جنبش زن زندگی آزادی. این دادخواهی بود که به لبه تیز مبارزه تبدیل شد. مبارزه بر محور عدالت در برابر هر گونه ستمگری، هر نوع دیکتاتوری و هر شکلی از استبداد، چه فردی چه ساختاری. عدالت تنها مجازات نیست. عدالت یعنی آگاهی، یعنی یادآوری، یعنی ایستادن و ساختن آینده‌ای که در آن ستم دیگر تکرار نشود.
خب دوستان عزیز، خیلی منتظر بودم که برسیم به پنل جنبش‌های اجتماعی و جامعه مدنی و نقشش در دموکراسی پایدار. من اول سخنی با احزاب دارم، خیلی کوتاه. میخوام خواهش کنم در بررسی‌های خودشون به نقش مهم جامعه مدنی توجه بکنم. به نظر من به عنوان یک فعال صنفی که 20 سال با جمهوری اسلامی میدانی مبارزه کردم، حدود 10 سالش رو در زندان‌های جمهوری اسلامی بودم، سپاسگزارم. احزاب محترم، با تمام احترامی که براشون قائل هستیم باید یک تجدید نظری در نگاهشون به شبکه سازی داخل ایران داشته باشن. ساختارهای عمودی که نزدیک شدن به اون ساختار انگار عرش الهی میخواد به لرزه در بیاد. هیچ جوانی فرصت عرض اندام در این ساختار رو نداره. نصف جامعه ایران که خانوم ها هستن عموماً فراموش میشن در این ساختارهای عمودی. عزیزان توجه کنن، مشکل دیما نبودن شبکه داخل ایران بود. اپوزیسیون پلنی نداشت به جز اینکه آمریکا اسرائیل بیاد حمله کنیم. اگر ما شبکه داخل ایران داشتیم، اون شبکه ها میدونستن چی کار باید بکنن، هرگز به این روز دچار نمی شدیم که ترامپ بخواد برای ما آزادی بیاره با بمب. ما در پنل خودمون رعایت کردیم. 7 نفر از خانم‌های محترم حضور دارند و 4 تن از آقایون هستند. ما سعی می‌کنیم در پنل یه معرفی هم داشته باشیم از شبکه‌هایی که به شکل افقی کار می‌کنن. نگاه کنید، من از جایی اومدم از شورای هماهنگی تشکل‌های صنفی فرهنگیان ایران. ما تا 40 تشکل رسمی داشتیم. سال 85 جلوی مجلس شورای اسلامی 40 تشکل مختلف حضور داشتم. من نماینده شورا اینجا نیستم، ولی خودم رو متعلق به اون بدنه میدونم. بعد از قیام مهسا ژینا امینی تا کنون 400 معلم به دلیل فعالیت‌های صنفی بازداشت شدن، زندان رفتن، تعلیق شدن، اخراج شدن. اینها در قالب یک شبکه دارن با هم کار میکنن. ما تا 200 شهر رو با هم دیگه تونستیم هماهنگ بکنیم در اعتراض به نظام فاسد جمهوری اسلامی. ما خواهان گذار از جمهوری اسلامی هستیم با تکیه بر جامعه، نه با تکیه بر ترامپ و نتانیاهو. من به عنوان یک فعال صنفی مدنی بدون لکنت میگم، با هر گونه جنگ، خونریزی، حمله خارجی به طور کامل و تمام قد مخالفیم. هر بار که حمله‌ای به ایران میشه ما چند سال در عبور از جمهوری اسلامی عقب میافتیم، چون دستگاه سرکوب قوی تر میشه. ببینید چه بلایی سر جوانای ما در زندان ها آوردن. یادی کنیم از زندانیان سیاسی که اینجا فراموش شدن. بعد از جنگ 12 روزه با سخت‌ترین شرایط بچه‌ها تو زندان ها دارن دووم میارن علیه جمهوری اسلامی، چون جمهوری اسلامی کار خودش رو خیلی خوب بلده. صحنه رو تاریک کرده، اینترنت قطع. اسرائیل و آمریکا، به من نمیتونن برچسب طرفداری از اسرائیل و آمریکا بزنن.
به خاطر اینکه من چریک که نبودم، اصلا هم دستم نگرفتم، من یه فعال صنفی بودم، در قالب تشکل خودم رفتم از ماده 10 احزاب مجوز گرفتم و بعد جمهوری اسلامی اومده سرکوب کرده. دختر کوچیک من 10 ماهش بوده رفتم زندان، الان 11 سالشه اومدم بیرون از زندان. این ساختار فاسد جمهوری اسلامیه. ببینید اینها رو با همدیگه قاطی نکنیم خواهشم. ما با جنگ مخالفیم، ولی خواسته همه ما عبور از جمهوری اسلامیه. یک سخن کوتاه هم با عزیزان کنگره دارم. این کنگره با همت عالی بسیاری از عزیزان شکل گرفت و ما خیلی تلاش کردیم که عزیزانی رنجیده خاطر نشن. در هر حرکتی که انجام میشه خطا وجود داره. من اسماعیل عبدی به سهم خودم که از شورای هماهنگی این کنگره هستم پوزش میخوام از کسانی که دلنگران بودن، از عزیزانی که اینجا نشستن سخنرانی نمیکنن، به حرفای ما گوش میکنن و شکیبا هستن، هم بسیار سپاسگزار. معلمی که از وقت خودش عبور کنه جاش زندان. یک سخن کوتاه هم رو به نظام جمهوری اسلامی دارم و بعد عزیزان که خیلی بهتر از من مسلط هستن در بخش جامعه مدنی دونه دونه تشریف میارن و بعد دعوت میکنم که تا انتها حضور داشته باشید، چون پنل خیلی جذابی هم داریم. نظام فاسد جمهوری اسلامی من از مدرسه هایی میام که داشتن یک ماشین واسه بچه ها آرزو بوده. یه سفری به بلوچستان داشتم، دیدم بچه های کوچیک زیر 15 سال کنار خیابون دارن بنزین میفروشن. رفتم پیاده شدم باشون صحبت کردم. یه پروژه کانون صنفی معلمان داشت، من رفته بودم برای افتتاح یه پلی بین 2 تا روستا، از معلمان پول جمع کرده بودیم به همت معلمان، یک پل مواصلاتی رو در حد خودمون. جمهوری اسلامی که کاری انجام نمیده برای به حاشیه رانده شده ها. در این تلاش من با خیلی از اون دانش آموزا صحبت کردم، گفتم من معلمم و میخوام بدونم چرا شما بنزین میفروشید. میگفت که عمو اگر ما این کارو نکنیم شب باید گرسنه بخوابیم. من دانش آموزی داشتم در اسلامشهر به نام سعید حیدری. وقتی که اینترنت قطع شد از طریق استارلینک گاهی متصل می شدن دانش آموزانم. یه روز دیدم تلفنم زنگ خورد و سعید حیدری. خیلی خوشحال شدم، گفتم سعید جان چطوری؟ دیدم سکوت. گفتم سعید حالت چطوره؟ دیدم صدای گریه میاد. گفت آقا من مهرانم، برادر سعید. سعید و نیروهای امنیتی کف خیابون تو اعتراضات کشتن. نگاه کنید ما با یک نظام فاسدی طرف هستیم که اومده تو فضای جنگی مظلوم نمایی داره میکنه. ما قطب نمامون رو فراموش نکنیم، نگاهمون هم به سوی جامعه باشه. ما جامعه باوریم، دست در دست هم با حد اکثر توان. با بعضی از گروه ها نمیشه ائتلاف کرد، ولی خیلی اینجا حضور دارن که ما میتونیم باهاشون ائتلاف کنیم و از نظام جمهوری اسلامی عبور بکنیم. یک متدی هم وجود داره که عزیزانی روش کار کردن برای ارتباط امن با داخل ایران. هر حزبی که
اعلام آمادگی کنه اون عزیزان رو معرفی میکنیم که در واقع باهاشون همکاری داشته باشن. من خیلی طولانی صحبت کردم، از همه عزیزان پوزش میخوام. از خانم عظمت اژدری از اعضای هیئت مدیره انجمن پرواز دعوت میکنم که تشریف بیارن. بیا تا گل برافشانیم و می در ساغر اندازیم، فلک را سقف بشکافیم و طرحی نو در اندازیم. من به عنوان یک دادخواه در این جمع حضور دارم و از همه برگزار کنندگان و شرکت کنندگان برای تلاششان، برای دعوتشان و آغوش گرمشان سپاسگزارم. غنیمت خواهر کوچکم در حالی کشته شد که سرش را به پنجره هواپیما تکیه داده بود و احتمالاً به آینده‌ای فکر می‌کرد که هرگز ندید. آرزو داشتم من تنها دادخواه تاریخ ایران باشم، اما افسوس که امروز خانواده دادخواهان نه یک نفر، نه 100 نفر، که میلیون‌ها نفر است. 6 سال و 3 ماه از آن بامداد سیاه گذشته است. در ساعت 6 و 15 دقیقه صبح 18 دی ماه 1398 سپاه پاسداران جمهوری اسلامی با شلیک دست کم 2 موشک پرواز مسافربری PS 752 را در آسمان تهران هدف قرار داد و 176 انسان بیگناه و کودکی به دنیا نیامده را به آتش کشید. آنها دانشجویان و پژوهشگران بودند، کودکان بودند، زوجهای جوان بودند و رؤیاهایی که هرگز فرصت شکوفا شدن پیدا نکردند. این جنایت تنها ما خانواده‌های بازمانده را سوگوار نکرد. موج اندوه و خشم آن میلیون‌ها انسان را در سراسر جهان تکان داد و حقیقتی تلخ را بار دیگر آشکار کرد. اینکه جمهوری اسلامی در ارتکاب جنایت هیچ مرزی نمی‌شناسد. ما خانواده ها در بهت و اندوه و خشم و نفرت بودیم، اما در همان روزهای تاریخ تصمیمی سرنوشت ساز گرفتیم. تصمیم گرفتیم سکوت نکنیم و اجازه ندهیم صدای عزیزانمان در هیاهوی زمان خاموش شود. از دل همان اندوه نخستین گام ها را برای نهادسازی برداشتیم. همدیگر را در گوشه گوشه جهان پیدا کردیم و انجمن خانواده های جانباختگان پرواز PS 752 را بنیان گذاشتیم. حرکتی مدنی، آگاهانه و برنامه ریزی شده. می‌دانستیم اگر قرار است مسیر دشوار دادخواهی را طی کنیم، باید آن را بر پایه نظم، قانون و همبستگی بنا کنیم. اساسنامه دقیق تدوین شد. ساختاری روشن برای فعالیت‌ها شکل گرفت و نهادی بنا شد که نه صدای یک فرد، بلکه پژواک صدای جمعی خانواده‌ها بود. این مسیر هرگز آسان نبود. سوگ آنچنان سنگین بود که گاه هنوز دقایقی از آغاز یک جلسه نگذشته بود که اشک مجال سخن گفتن نمیداد. اما اراده ما قوی تر بود. در این مسیر با دشواری‌های دیگری نیز روبرو بودیم. 176 جان شیرین از دست رفته بود و پشت هر یک از آنان خانواده ایستاده بود با پیشینه‌ها، باورها و دیدگاه‌های گوناگون. طبیعی بود که در چنین جمع متنوع اختلاف نظرها نیز پدید آید. اما آنچه ما را از این اختلاف‌ها عبور داد یک هدف مشترک بود: حقیقت و عدالت برای عزیزانمان. همین هدف مشترک ما را در کنار هم نگه داشت.
یکی از مهمترین اصول انجمن از همان ابتداش مشارکت و شفافیت بود. هر سال مجمع عمومی برگزار شد. اعضای هیئت مدیره با رأی خانواده ها انتخاب شدند و تصمیم ها نه در پشت درهای بسته بلکه در برابر اعضا و با مسئولیت پذیری کامل گرفته شد. همین رویکرد مدنی انجمن را به نهادی پایدار تبدیل کرد و اعتماد بسیاری از مردم و نهادهای مدنی را مجذوب خود کرد. پس از تجمع بزرگ برلین در 22 اکتبر 2022 که یکی از بزرگترین گردهمایی‌های ایرانیان خارج از کشور بود، جمهوری اسلامی بیش از پیش نسبت به فعالیت‌های انجمن احساس خطر کرد. از آن پس تلاش‌های گسترده‌ای برای تضعیف این نهاد آغاز شد، از ایجاد شکاف بین خانواده‌ها تا حملات سازمان یافته برای بی‌اعتبار کردن ما. حتی شکایتی جدی علیه انجمن در دادگاه کانادا مطرح شد و پرونده‌ای بود که فشار مالی قابل توجهی بر ما وارد کرد. اما ما با اتکا به اسناد مستند، با شفافیت در عمل کرد و با ایستادگی جمعی خانواده ها، آن پرونده در نهایت به سود انجمن پایان یافت و یک درس مهم برای ما داشت. اتحاد، شفافیت و پایبندی به هدف مشترک می تواند ما را از سخت‌ترین موانع نیز عبور دهد. در طول این سالها ما هر راه ممکن را برای کشف حقیقت و پاسخگو کردن عاملان این جنایت دنبال کرده ایم. با هم گام‌های مهمی برداشته ایم. شکایت رسمی به دیوان بین المللی دادگستری علیه جمهوری اسلامی ایران ارائه شده است. 4 کشور متضرر شکایتی را به سازمان ایکائو تسلیم کردند. انجمن به تنهایی شکایتی رسمی علیه رهبران جمهوری اسلامی و فرماندهان سپاه پاسداران انقلاب اسلامی به دیوان بین المللی کیفری در لاهه تسلیم کرده است. همچنین قرار دادن سپاه پاسداران انقلاب اسلامی در لیست گروه‌های تروریستی را اقدامی مؤثر می‌دانیم. اما این دستاوردها تنها پیروزی‌های حقوقی نیستند. آنها نشانه‌ای هستند از اینکه صدای خانواده‌ها می‌تواند به گوش جهان برسد. ما نشان دادیم که در برابر تهدید، در برابر فشار و در برابر تلاش برای فراموشی می‌توان ایستاد. دادخواهی ما برای پرواز PS 752 تنها برای گذشته نیست، برای آینده ایران است و به یاد تمام کسانی که در این چند دهه قربانی شدند. برای روزی که در آن حقیقت پنهان نشود، جنایت بی پاسخ نماند و جان انسانها ابزار قدرت نباشد. اگر حقیقت کشف نشود و اگر عدالت اجرا نشود، جنایت‌ها هم تکرار خواهند شد. ما عزیزانمان را از دست دادیم، اما صدای آنها همیشه با ماست. آن صدا امروز در اینجا حضور دارد، در میان شما و همه کسانی که باور دارند عدالت امکان دارد. ما نه میبخشیم و نه فراموش میکنیم و به قول رها بهلولی عزیز که در 19 دی ماه کشته شد، تا همیشه زن، زندگی، آزادی. از وقتی جمهوری اسلامی کودکان زیر 18 سال رو نشونه گرفت، دیگه ما اصلا خجالت میکشیم مشکلات خودمون رو بگیم. 230 دانش آموز در 17 و 18 دی ماه طبق محاسبات شورای هماهنگی کف خیابونای ایران کشته شدن. دعوت میکنیم از خانم سپیده فارسی، فیلمساز، که تشریف بیاره. درود، سلام و سپاس. من قرار نبود اصلا صحبت کنم.
تشکر میکنم و سپاس که این وقت به من داده شده. سعی میکنم که زیر 5 دقیقه یا کمتر بمونم. کار من تصویرسازی است. از اینجا میخوام شروع کنم که ما آغاز خیلی خوبیه و واقعا من خیلی خوشحالم که اینجا هستم همراه شما. اما ما در یک زمینی بازی میکنیم، زمین جهانی. فقط مرزهای ایران مرزهای ماست، ولی باید یارگیری کنیم در سطح جهان و اونجوری که ما تونستیم در دوره زندگی آزادی و یا پیش از اون، حتی دوره سال 88 جنبش سبز و خصوصا در دوره زندگی آزادی این کار رو بکنیم، نماد ساختیم، یارگیری کردیم، تصویر بیرون دادیم. از اون به بعد به دلایلی که حالا خیلی سریع خواهم گفت، از دید من این کار رو نتونستیم بکنیم در این دوره به طور خاص و این باعث شده که ما تقریبا خجالت بکشیم، بگیم آقا جنگ نکنید. میگن شما پس با جمهوری اسلامی هستید. نه، نیستیم. ما مخالف جمهوری اسلامی هستیم، ولی مخالف جنگ هم هستیم و اینو ما رو خجلمون کردن. این یعنی ما موفق نشدیم این بار روشن بگیم که چی میخوایم و چی نمیخوایم و این مشکل یه مقدارش مال اون جناح مقابله که رفته تو زمین دشمن بازی میکنه، یه مقدارش هم به ما برمیگرده که نتونستیم درست این کار رو بکنیم. یک چالشی که ایجاد شد از یک، به نظر من البته شاید اشتباه میکنم، میتونید مخالف باشید، وقتی 7 اکتبر 2023 اون اتفاق افتاد، حمله حماس، از اون به بعد یه چالش جهانی ایجاد شد برای نیروهای مترقی و چپ که بتونن وایسن و بگن آقا ما با نسل‌کشی مخالفیم ولی یهودستیز نیستیم، با صهیونیسم مخالفیم ولی یهودستیز نیستیم. برای ایرانی‌ها این چالش 2 برابر بود که ما با جمهوری اسلامی مخالفیم و با نسل‌کشی در غزه مخالفیم و ضد صهیونیسم هستیم ولی یهودستیز نیستیم. این پیام رو باید بشه گفت، اینا رو باید بتونیم کنار هم بگذاریم. اولویت ما الان این نیست، میدونم اولویت ما پایان جنگ در ایرانه، ولی مهمه که اینا رو بدونیم و بگیم، برای اینکه این اون تصویر رو مخدوش میکنه. من بارها به مصاحبه دعوت شدم در تلویزیون فرانسه و یا مطبوعات، حالا میان از من پرسن خب پیام شما چیه؟ چه راه حلی ارائه میدید؟ چی میخواید برای فردای ایران؟ مشکل گفتنش میگیم عبور از جمهوری اسلامی، میگن شما که خودتون نتونستین 47 سال، خب بذارید بیان بمب بزنن دیگه شاید تموم شه. میگیم نه، ما مخالف جنگیم. من میگم من شخصا مخالف جنگم، بمب دموکراسی نمیاره. باز میمونیم، میان بهت میگن خب پس چیه راه حلت؟ اینا مشکلی است که من عبور میکنم، وقت زیادی نمونده، سعی میکنم سریعتر. اما یه مشکل دیگه که ما داریم همین مخدوش بودن این تصاویری است که ما داریم. کدوم کشور رو شما میشناسید میتونید نام ببرید که 2 جایزه نوبل صلح به 2 زنش داده باشن از اون کشور؟ ایران اینو داره. بعد ما میایم تقاضا میکنیم جایزه رو پس بگیرن. ما اگر با خانم عبادی به هر دلیلی مخالف هستیم میتونیم باشیم، جایزه به ایشون اهدا شده، مبارکش باشه، مبارک ما باشه. خانم نرگس محمدی الان در زندان، بیش از 100 روز ما ازش خبر نداریم، فحش میخوره. گلشیفته فراهانی میاد موضع میگیره، فحش میخوره. شیرین اردکانی، ترانه علی دوستی در ایران مقاومت میکنه، فیلمش پخش میشه، ساخته پگاه آهنگرانی. من همه زنا رو دارم اسم برام تون تون تون، به خاطر اینکه مهمه که موضع درست بگیریم. ستیز جنسیتی، زن ستیز، فحاشی، خشونت، استبداد رو بدون خشونت نمیتونیم، یعنی با وقتی استبداد هست خشونت هست و اگر استبداد بره خشونت دیگه نباید باشه. ما بین خودمون اینقدر به هم فحش میدیم و موضع درست نمیگیریم وقتی که به جامعه مدنی ما فحش میدن، بعد چه انتظاری داریم که بیان؟ نمیان دیگه، میرن تو خونه هاشون سکوت میکنن. اینه مشکل ما، یکی از مشکل ما اینه. اولویت پایان جنگ، دومیش اصلاح رفتار ما. وقتی که رفتار نادرست می‌بینیم باید همه شما، ما همه موضع بگیریم. آخرین کلام، میانگین سنی ما اینجا خیلی بالاست، جوون کم داریم. مرسی، خداحافظ. از آقای احسان ابری، مدیر انجمن فعالیت حقوق بشر، دعوت می‌کنم تشریف بیارم. ببخشید یادم رفت.
به نام زن، زندگی، آزادی، برای صلح، وطن آبادی. چون این کنگره داره پخش میشه، پیش از شروع سخن وظیفه خودم میدونم از طرف خودم به خانواده های جانباختگان جنبش دیماه خونین تسلیت بگم و همچنین به همه آسیب دیده های جنبشمون و خانواده زندانیان سیاسی بگم هرچند در داخل کشور کنار شما نیستیم اما همراهتون هستیم و در حد توانمون نمیذاریم با این رنج ها تنهایی در واقع تنها بمونید و تنهایی بخواید این رنج‌ها رو به دوش بکشید. به من گفتم 5 دقیقه وقت دارم، من یه خط در میون از اون متنم میخونم که تا تهش برسم. پس از دهه‌ها مبارزه علیه حکومت مستبد پهلوی، بالاخره جامعه ایرانی در اواخر دهه 50 هجری شمسی تونست به یک همبستگی ملی برسه و از نظام پهلوی عبور کنه. من متولد 1366م و اون دوران رو ندیدم، اما با توجه به آنچه در کتاب‌ها خوندم و از بزرگترها شنیدم متوجه شدم که انسان‌هایی که در اون زمان به دنبال تغییر وضع آن زمان موجود بودند تصور می‌کردند با پذیرفتن رهبری خمینی برای دوره گذار میتونن از استبداد پهلوی به سمت دموکراسی حرکت کنند، ولی در نهایت خمینی و همراهانش با حذف و سرکوب سایر جریان‌های حاضر در انقلاب کشور رو به سمتی بردند که امروز بخشی از جامعه ایرانی با حسرت از گذشته یاد میکنه. ما باید بپذیریم ضربه‌ای که جامعه ایران بعد از انقلاب 57 خورد بسیار عمیق بود. اون تجربه تلخ باعث شد بی‌اعتمادی بین مردم شکل بگیره و همکاری بین گروه‌ها و احزاب خیلی سخت بشه. راهکار از بین بردن این بی‌اعتمادی همونطور که دیروز خانم سطوت گفتن تنها گفتگوه و ما فقط با گفتگو میتونیم این بی‌اعتمادی رو از بین ببریم. همین تقوایی توی مراسم دیگه یه جایی گفته بود این چلو کباب یه ماست موسیقی هم داره، یعنی فقط گفتگو کردن نیست که بخواد بی‌اعتمادی رو از بین ببره، ما رو با هم آشنا میکنه، اما در نهایت ما باید بتونیم با هم کارهای مشترک انجام بدیم. تا به امروز به این شکل بوده که همش دنبال ائتلاف کردن بودیم، اما به نظر من اصلا ائتلاف مفهومی نداره. ما میتونیم با تعریف پروژه‌های کوچیک و انجام کارهای کوچیک قدم‌های مشترک برداریم. هر جایی که احساس کردیم با هم نظریم میتونیم یه کاری رو به صورت مشترک انجام بدیم و هر جایی هم که دیدیم اختلاف نظر داریم هر کس میتونه کار خودش رو انجام بده و به این شکل میتونیم هم با هم باشیم و هم کنار هم باشیم و نیازی نیست که دنبال مرزبندی و اختلاف باشیم. اما یه مشکلی داریم و اون هم این که با توجه به اینکه بین 6 تا 8 میلیون ایرانی در خارج کشور زندگی میکنن، ما نتونستیم یک شبکه فراگیر درست کنیم تا جامعه ایرانی رو دور هم جمع بکنیم. مردم ما همه جدااند و تجمعاتی مثل برلین، مثل مونیخ یک استثناء در جامعه ایرانی خارج کشور حساب میشه. راهکاری که حالا من به عنوان یکی از فعالین مدنی دارم اینه که ما باید تلاش بکنیم، یعنی پیشنهادم کنگره اینه که تلاش بکنیم یک شبکه فراگیر، یک پلتفرمی مثل فیسبوک، مثل لینکدین ایجاد بکنیم تا ایرانیان خارج کشور فارغ از اینکه سیاسی هستن نیستن، فعالن هستن نیستن، بتونن اون تو جمع بشن، بتونن همدیگر رو پیدا بکنن، بتونن از حال هم با خبر باشن. این کمک میکنه که ما در نهایت بتونیم هم با جامعهمون ارتباط بگیریم، هم جامعه با ما ارتباط بگیره. مصطفی شوایان یه جایی میگفتش که سازمان خلقی که خلق پشتش نباشه داستانی بیش نیست. امروز هم همینه، از دموکراسی حرف بزنی وقتی مردم باهات نباشن، همراهت نباشن، فقط قصه گفتنه. و به نظر من باید تلاش بکنیم که یک شبکه ایجاد بکنیم تا افراد و به خصوص مردم عامی بیان و کنار ما قرار بگیرن و با ما باشن، چون جامعه سیاسی ایرانی به خصوص در خارج کشور روز به روز داره متاسفانه کوچکتر میشه و
خب یه عده که طبیعت از ما میگیره، یه عده هم کم کم خودشون خسته میشن میرن کنار و این باعث میشه که در نهایت جنبش در واقع دموکراسی خواه در ایران به سمت انزوا بره. به نظر من هنوز 2 دقیقه دیگه وقت دارم. اضافه خیلی خوب. من گفتم یه وقتم اضافه است جوکم بگم، ولی این که دیگه تموم شد. بعد از من سرکار خانم خاطره معینی هستن. با سلام به همه عزیزان، با یاد تمامی جانباختگان راه آزادی و دموکراسی و با سپاس از برگزار کنندگان کنگره آزادی برای ایران، به نام زن، زندگی، آزادی، می‌خواهم صحبت خود را با یاد و نام کسانی آغاز کنم که می‌توان آنان را از نخستین پیشگامان جنبش دادخواهی تاریخ معاصر ایران دانست. مادران خاوران، مادرانی که داغ و سوگ خود را به فریاد دادخواهی تبدیل کردند. آنها به ما آموختند چگونه در برابر فراموشی بایستیم و چگونه در مسیر کشف حقیقت و افشای جنایت‌ها گام برداریم. حتی در زمانی که رژیم با تمام توان می‌کوشد حقیقت را پنهان کند، از نابودی اسناد جنایت تا دفن شبانه پیکر عزیزانمان در گورهای فردی و جمعی بی‌نام و نشان. آنها به ما آموختند که هر نشانه‌ای را حفظ کنیم، نام‌ها، خاطره‌ها، یادگارها، آنچه که از عزیزانمان باقی مانده است، چرا که هر کدام سندی در برابر فراموشی است. و از همین جا دادخواهی تنها یک مطالبه نیست، چرا که هر مطالبه نیست، بلکه به یک شیوه زیستن و مقاومت تبدیل می شود. در این مسیر روایتگری نقش اساسی دارد. روایتگری برای دادخواهی صرفاً بیان رنج نیست، بلکه خود مبارزه با فراموشی و شکلی از مقاومت است. مادری که عکس فرزندش را در آغوش می فشارد، پدری که از شجاعت فرزندش می گوید، همسری که نام عشق زندگیش را فریاد می زند و فرزندانی که در تب جدایی مادر یا پدر، در شب‌های بیقراری، در میان لباس‌های بجامانده بوی تن آنها را جستجو می کند، گویی که هنوز می توان حضورشان را نفس کشید. همه روایتگر رنج بی پایانند و این روایت‌ها خود چهره‌ای از مقاومتند، مقاومتی که در طول زمان به اشکال گوناگون جلوه یافته است. از خواندن تصنیف و پوشیدن لباس سفید در خاوران، گیسو بریدن در جنبش ژن آزادی تا رقص سوگ برای عزیزان جان باخته در دیماه 1404. در امتداد همین مسیر دادخواهی از یک تجربه فردی به یک کنش جمعی تبدیل شده است. ما دادخواهان سنگریزه‌های درخشان کف رودخانه جنبش‌های اعتراضی و اجتماعی ایران هستیم. در طول 47 سال گذشته جنبش‌ها و اعتراضات بسیاری در ایران شکل گرفتند به اشکال و به شکل‌ها و مطالبات متفاوت. جنبش‌هایی
که با وجود همه هزینه‌ها دستاوردهای مهم و تأثیرگذاری به همراه داشته‌اند. هرچند در این مسیر جانهای عزیز و گرانبهایی نیز از دست رفته‌اند، اما متاسفانه این چرخه همچنان ادامه یافت و هر بار بر شمار دادخواهان افزوده شد، تا آنجا که این صداها به جنبشی بزرگ و تأثیرگذار بدل شدند. جنبشی که بیش از هر چیز از زنده ماندن حقیقت و مطالبه عدالت هراسی عمیق در دل جنایتکاران جمهوری اسلامی ایجاد کرده است. در چنین بستری است که باید معنای دادخواهی را دقیق‌تر درک کنیم. دادخواهی به زبان ساده یعنی ایستادن برای عدالت، یعنی صدای کسانی بودند که صدایشان شنیده نشده است. دادخواهی به معنای عدالت خواهی است، نه خونخواهی و نه گستراندن فرشی خونین برای به قدرت رسیدن فرد یا گروهی. عدالت یعنی پاسخگو کردن جنایتکاران در یک دادگاه عادلانه، مجازات عاملان و آمران جنایت و از همه مهمتر کشف حقیقت. بنابراین دادخواهی نه باز تولید خشونت، بلکه تلاشی برای پایان دادن به آن است. جنبش دادخواهی جنبشی است که فراتر از گرایش‌ها، باورها و اختلاف نظرها عمل می‌کند و تنها بر یک اصل استوار است: پایبندی به عدالت و حفظ کرامت انسانی هر فرد جان باخته. از همین منظر دادخواهی تنها معطوف به گذشته نیست، بلکه پیوندی عمیق به آینده دارد، آینده‌ای که در آن بی‌عدالتی تکرار نشود. و اینجاست که مفهوم عدالت انتقالی اهمیت پیدا می‌کند. عدالت انتقالی رکن اساسی گذار به سوی عدالت و آزادی است. عدالت انتقالی رویکردی در دوران گذار است که بر 4 پایه استوار است: کشف حقیقت، پاسخگویی، جبران خسارت و اصلاح ساختارها. بدون این عناصر نه عدالت محقق می شود و نه چرخه تکرار خشونت متوقف خواهد شد. با سپاس از همه عزیزان. زن، زندگی، آزادی تا ابد. اضافه کنم که خاطر خانم 12 تن از عزیزانش در دهه 60 اعدام شدند. یه یادی بکنیم از جامعه رنگین کمانی که نمایندگانشون اینجا تشریف ندارن. به هر حال آخرین سخنران ما در این بخش قبل از پنل علیرضا منصوری، عضو هیئت مدیره انجمن زن زندگی آزادی کانادا، دبیر مجمع ملی ایرانیان کانادا و عضو هیئت سیاسی اجرایی اقدام مشترک است. من قبل از اینکه شروع بکنم تایمر حرکت کرده. اخطار بهم ندید بعد. درود. بیش از آغاز هر سخنی ادای احترام میکنم به تمام جاویدنامان راه آزادی، از کشته شدگان بهمن 57 تا قربانیان بیگناه جنگ جاری و همچنین زندانیان سیاسی این اسیران در دست رژیم تروریستی جمهوری اسلامی. دوستان، همرهان و معماران ایران فردا، ما امروز در لندن گرد هم نیامده ایم تا صرفاً بر نقدهای گذشته مرثیه بخوانیم. ما اینجا هستیم تا پایه‌های یک گذار مسئولانه دموکراتیک و همبستگی ملی برای رسیدن به دموکراسی را بنا نهیم. کنگره آزادی ایران فرصتی است تا با صدای بلند اعلام کنیم ما اجازه نخواهیم داد اشتباهات فاجعه بار سال 57 این بار با پوششی جدید و با وعده‌های فریبنده تکرار شود.
امروز در برابر شما ایستادم تا از قدرتمندترین سلاح خود برای این گذر تاریخی صحبت کنم، سلاحی که نه در زرادخانه ها بلکه در کف خیابان ها، دانشگاه ها و کارخانه ها و در محله های ما نهفته است: نهادهای مدنی. چرا امروز نهادهای مدنی خط‌شکن این مبارزه‌اند؟ اجازه دهید صریح باشم. احزاب و نهادهای سیاسی کلاسیک هرچند برای فردای دموکراسی ضروری اند، اما غالباً بر اساس منطق کسب قدرت عمل می کنند. همین منطق گاه آنها را از دردهای کف جامعه دور کرده و به رقابت‌های فرساینده می کشاند. همون گونه که تجربه فعلی کنگره آزادی ایران در پنل قبل و همچنین پنل احزاب دیروز نشون داد، احزاب رو ممکنه ما بتونیم در یک شهر و در یک سالن گرد هم بیاریم، اما هر یک سخنرانی خودشون رو انجام میدن، به جای خودشون برمیگردن و حاضر نیستن کنار هم بشینن و با همدیگه گفتگو بکنن. اما نهادهای مدنی، تشکل‌های زنان، کارگران، معلمان، جوانان به دنبال تصاحب صندلی‌های قدرت نیستند. آنها به دنبال مهار قدرت و توانمندسازی شهروندانند. 4 دهه است که ماشین سرکوب جمهوری اسلامی بقای خود را در یک دروغ جستجو کرده است: تولید ترس مرکز از حاشیه، ترس از کرد، بلوچ، عرب، ترک، ترکمن، گیلک و لر. آنها تلاش کردند تنوع بی‌نظیر قومی و مذهبی ما را به عنوان یک گسل امنیتی و خطر فروپاشی جا بزنند. اما انقلاب شکوهمند زندگی آزادی این ماشین دروغ را متلاشی کرد. نهادهای مدنی و شبکه‌های محلی در خط مقدم زاهدان و سرندج با خون خود زیباترین تابلوی همبستگی ملی را رسم کردند. آنها به ما و به جهان ثابت کردند که مطالبه پایان دادن به تبعیض و تقاضای عدالت محلی نه تنها تضادی با یک پارچگی ایران ندارد که محکمترین سد دفاعی در برابر باز تولید دیکتاتوری است. تا زمانی که یک بهایی، یک اهل سنت یا یک فعال محیط زیست در خوزستان شهروند درجه 2 محسوب شود، دموکراسی در ایران تنها یک کلمه تو خالی روی کاغذ خواهد بود. اما حضار گرامی، این رودخانه خروشان مطالبات مدنی چگونه باید به یک دریای قدرتمند و شکست‌ناپذیر تبدیل شود؟ چگونه از پراکندگی جلوگیری کنیم؟ پاسخ ما بازگشت به رهبری فردی و منجیگرایانه نیست. پاسخ در سازماندهی شبکه‌ای و سازوکارهای مدرنی نظیر گروه اقدام مشترک است. گروه اقدام مشترک یک ائتلاف نمایشی برای عکس‌های یادگاری نیست. گام آزمایشگاه دموکراسی ایران فرداست. ما در این ساختار نشان داده ایم که هماهنگی به معنای حذف تفاوت‌ها نیست. ما چتری ساخته ایم که زیر آن ده‌ها نهاد مدنی و سیاسی با هویت‌های کاملا مستقل بدون آنکه در یکدیگر ادغام شوند روی یک استراتژی عملیاتی مشترک برای براندازی استبداد توافق کردند. گام همان ساختار نظارتی و تسهیلگری است که اجازه نمی‌دهد صدای حاشیه بار دیگر در مرکز خفه شود. این سازگار انرژی نهادهای برانداز را تجمیع می‌کند، خلأ قدرت در دوران گذر را مدیریت می‌کند و نشان می‌دهد که رهبری موفق یک فرد نیست، بلکه یک فرایند شفاف، متکثر و پاسخگوست. دوستان من، ایران فردا از خاکستر این استبداد تنها با دست‌های توانمند تک تک شهروندانش برخواهد خواست. ضامن پیروزی ما نه منتظر ماندن برای معجزه بیگانگان است و نه تکه بر نام‌ها. ضامن پیروزی ما تقویت نهادهای مدنی و اقدام مشترک است. ما راهی بی بازگشت را آغاز کرده ایم و فراموش نمی‌کنیم که آنکه ایران خانم را زیبا می‌خواهد ما هستیم، آنکه ایران را آباد و آزاد می‌خواهد ما هستیم و آنکه می‌خواهد من و تو ما نشویم هر که هست. خانه‌اش ویران باد. پاینده ایران پیروز باد. همبستگی متکثر مردم ایران. متشکرم.
صدای من میاد؟ بسیار خوب. ما تو بخش سخنرانی دیگه اینجا پایان پیدا کرد. یک پنل جذاب داریم. 4 تن از عزیزان به عنوان پنلیست هستن. من یه خبر دیگه هم دارم براتون که خانم مهرانگیز کار هم در واقع یه هماهنگی شده که سخنرانی داشته باشن. منتها من با توجه به روحیه دموکراسی که کلاً حاکمه توی وجودم و اینو در محضر شما عزیزان اصلا یاد گرفتم، از پنلیستامون پرسیدم. اونها گفتن که چون ارتباط صحبت‌های ما ممکنه قطع بشه، خانم کار ما چند دقیقه کمتر در واقع پنل رو زودتر تموم می‌کنیم، بعد خانم مهرانگیز کار تشریف میارن و سخنرانیشون رو انجام. پوزش میخوام از خانم مهرانگیز کار. خب پنلیست‌های محترم تشریف ببرن. خانم آمنه عسکری، پژوهشگر، فعال حقوق کودک و نماینده مدافعان حق کودکی در ایران. خانم بهاران مجیدی، کنشگر اجتماعی زن زندگی آزادی، عضو هیئت اجرایی اقدام مشترک. آقای احسان شربتی، عضو هیئت مدیره بنیاد مردم و از اعضای گروه اقدام مشترک. و خانم نغمه فرازی، کنشگر مدنی در حوزه نهادسازی و توسعه جامعه مدنی، عضو هیئت سیاسی اجرایی اقدام مشترک. عزیزان مستقر بشن، یک موزیک گوش میکنیم. خانم کارم منو میبخشن چون هماهنگی با گروهمون بود. درود برشون. زنده باشید. محافظش. جنگ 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 پایان خواهد یافت و رهبران با هم گرم خواهند گرفت و باقی میماند آن مادر پیری که چشم به راه فرزند خویش است و آن دختر جوانی که منتظر معشوق خویش است و فرزندانی که به انتظار پدر قهرمانشان نشستند. نمیدانم چه کسی وطن را فروخت، نمیدانم چه کسی وطن را فروخت، نمیدانم چه کسی وطن را فروخت، اما دیدم چه کسی بهای آن را پرداخت. بله، بسیار سپاسگزاریم از دوست عزیز موزیسینمون که زحمت‌های زیادی رو کشیده. خب ما بخش پنلمون خیلی جذاب هست و خواهش میکنم با تمرکز کامل عزیزان دقت بفرمایید. از خانم بهاران مجیدی شروع میکنیم. سوال این هستش که اهمیت نهادهای مدنی و مستقل رو در تشکیل و تثبیت و پایداری دموکراسی و مقابله با اقتدارگرایی در واقع شما توضیح بدید. میکروفون قطعه، اگه یه میکروفون سیار برای ما بیارید ممنون میشیم. اینم تفاوت جامعه مدنیه دیگه. تفاوت خیلی عمیقه. سلام. درست. سلام به همه، ممنونم از حضورتون. من بسیار سپاسگزار آقای عبدی هستم، جدا از کنگره، که واقعا تلاش کردن ما این رو به شکل یک پنل جداگانه داشته باشیم و بدون اینکه بخوام تکرار بکنم با تک تک حرفهایی که در ابتدای پنل گفتن
دیگه من دوباره همون رو نمیگم، ولی تک تکش حرفای من هم هست. بحث رو میخوام با این شروع بکنم که خب همه میدونیم که نهادهای مردمی و تشکل‌های مدنی مهم هستن، خیلی ممنون، ولی میخوایم ببینیم که نهادها دقیقاً کجا و چطور تعیین کننده میشن. یکی از سوء تفاهم‌های رایج اینه که نهادهای مدنی رو به عنوان مکمل قدرت ببینیم. من فکر میکنم کار اصلی اینها دقیقاً محدود کردن، کنترل کردن و پاسخگو کردن قدرته. هر قدرتی فرقی نمیکنه. سوالی نیست که نهادهای مدنی چطور میتونن به قدرت کمک کنن، صرفاً سوال اینه که چطور میتونن مطالبه گری کنن و پاسخگوش کنن. برای همین احزابی که برای قدرت سیاسی فعالیت میکنن باید این قسمت رو داشته باشن در فعالیتشون. این رو نمیشه تحمیل کرد یا فقط به شکل یک اسم و عنوان در نظرش گرفت. احزاب در چارچوب منطق قدرت، رقابت سیاسی، ملاحظه رسانه‌ای و تبلیغاتی تصمیم میگیرن. این خاصیت موضوعه، این یه نقص فردی نیست. اما در مواردی میتونه یک تمایل جدی به نادیده گرفتن یا بی اثر کردن بعضی از گروه‌ها ایجاد بکنه، گروه‌های مطالبه‌گر. و اون هم با این همه بحرانی که ما داریم و خواهیم داشت، حتی اگر که برای بعد از جمهوری اسلامی بخوایم که فعالیت کنیم. چون نهاد مردمی مستقل ذاتاً مزاحمه برای هر قدرتی که بخواد بدون پاسخگویی تصمیم بگیره. اینجاست که نقش نهادهای مدنی باید رادیکال تعریف بشه. از نظر من نه همراه قدرت، نه منتظر قدرت، نه با نگاه رو به بالا، بلکه در موقعیت مطالبه‌گری دائم و حتی تقابل اگر لازم باشه. و اگر در واقع یک طراحی یک سازوکار دائم برای نظارت و پاسخخواهی. و این نقش الان باید اتفاق بیفته. در گفتگو، نشست و تعامل با احزاب باید اتفاق بیفته. در فضای دو قطبی و تقابلی، فضا و تریبون ناخودآگاه متمرکز میشه به روی افراد شناخته شده دارای پلتفرم‌های بزرگ. رسانه‌های اجتماعی میخوان صدای بزرگتر رو هی بازتولید بکنن و اینطوری گروه‌های مدنی و تشکیلات مردمی کوچیک، محلی، تازه تشکیل شده و بی پشتوانه‌های تبلیغاتی نه تنها وارد مارپیچ سکوت میشن، بلکه اصلا دیگه کمتر حرف میزنن. یعنی دیگه حرفشون رو هم نمیزنن، چه برسه به اینکه خب تو اون سکوت برن. برای تشکیل نهادها و تشکیلات مردمی تخصص مهمه، بله، اما نباید این رو در نظر بگیریم که بعد از 100 سال نبود دموکراسی واقعی در ایران، تجربه زیسته بسیاری از مردم ساکن ایران رو فقط تخصص نمیتونه جبران بکنه. باید اون متخصصین در یک ارتباط نزدیک با کسانی باشن که اون تجربه زیسته رو دارن. در بحران‌هایی که جمهوری اسلامی مدام برای مردم ایجاد میکنه، این گروه‌های داخل که کمتر وابسته به قدرت و منتفع از رقابت‌های سیاسی هستن، اونها هم که میتونن نیازهای فوری رو شناسایی کنن و صدای کسانی باشن که دسترسی به تریبون ندارن. به عنوان مثال شبکه‌های محلی همین الان در شهرهایی که زیر بمباران هستن. و باید نگاه کنیم ببینیم که ما چقدر تونستیم حداقل یک سازوکاری راه بندازیم که با دسترسی به ارتباطات آزاد بتونیم این رو جا بندازیم، بتونیم این رو مطرحش بکنیم. و خیلی وقتا مثل جنگ 12 روزه مردم خودشون، یعنی ما در ساحل امن خارج از کشور نشستیم با هم دعوا میکنیم سر اینکه آیا بمباران اسرائیل خوبه یا بده، و مردم در محله ها به داد هم میرسن، برای سالمندان دارو میخرن، برای خرید به افرادی که مشکل حرکتی دارن کمک میکنن. این خیلی گپ دردآوریه. مردمی زیر دیکتاتوری و بعد زیر بمباران بهتر از بسیاری از ماها، از جمله خود بنده، عمل میکنن. این چیزی که باید بهش فکر کرد. تنظیم شده رو وقت ظاهر. بله بفرمایید. هماهنگ شد با اتاق فرمان. بفرمایید. یه مقدار طولانی تر بگم چون قسمت آخر صحبتم خیلی کوتاه‌تره اگه دوبار صحبت می‌کنیم. این صداها اگر که دیده نشن، اتفاقاً اون به حاشیه رونده ترین
و آسیب پذیرترین افراد، زنان، کودکان، بیماران، معلولان، جامعه LGBTQ، اینها هستن که به محاق میرن. کسانی که ما میخوایم بگیم که به تکثر معتقدین، میخوایم اینکلوددشون کنیم. این لازمه که این ساختار بالکل تغییر بکنه. کارنامه احزاب در تاکید و حساب کردنشون روی نهادهای مردمی دیده بشه. این ساختار عمودی بسیاری از احزاب با احترام به تمام زحماتی که تمام احزاب ما در این 47 سال در مبارزه با جمهوری اسلامی کشیدن، این ساختار عمودی به صورت سنتی و قدیمی، پدرسالار، قیم مآب و در یک جای دیگه بدون ارتباط ارگانیک و واقعی با مردم داخل ایرانه. این نسلی که هر روز داره عوض میشه. ما الان جنزی رو داریم، حزبی که 20 سال پیش فعالیتش رو شروع کرده باید بتونه یک طوری با این افراد و صداشون ارتباط بگیره و اگر که به نگاه ساختار افقی نگاه نشه و این ساختار عمودی بخواد یه مقدار حالا اینجاش درست بشه اونجاش تغییر بکنه و اینها تا یه جایی میاد پایین، ولی باز دوباره زیر پاش خالیه، یک خلأه، یک گپه و با مغز میخوره زمین. با کمال احترام هر ائتلافی میپاشه، هر نشستی در هر شهری از بین میره، برای اینکه اون قسمتی که باید حزب با اون ساختار عمودی داشته باشه که پاش بیاد روی زمین اونجا پر نشده. بنابراین بزک کردن و تغییر دادن ساختار عمودی با القاب و عناوین درست نیست. من واقعا فقط میخوام اینجا به یک قبل از اینکه تموم کنم به جنبش موفق، به نظر من موفق ترین جنبش ایران زن زندگی آزادی بوده و اگر ما نگاه کنیم میبینیم که نه با احزاب، نه با گروه های سیاسی، نه با تریبون های بزرگ، نه با رسانه های پر از بودجه، این چیزی بوده که اتفاقا نشان دهنده قدم به قدم و ذره به ذره اون چیزی که بهش میگن گراس روت، حرکت مردم. جمهوری اسلامی از فردای استقرار منحوسش اولین گروهی که بهش حمله کرد زنان بود، با تمام وجود زنان رو سرکوب کرد و یک تحقیر سیستماتیک و قانونی رو به نصفی از جمعیت روا داشت. این از همون لحظه اول اون واکنشی که در جامعه باید به وجود می آورد نیاورد. زنان آجر به آجر، خشت به خشت، سانتیمتر به سانتیمتر پیش رفتن. جلوی مجلس تحسن کردن به اصلاح طلبها، گفتن برنامه‌تون برای زنان چیه؟ سال 84 جلوی دانشگاه تهران کمپین 1 میلیون امضا. من یادم کوچیک بودم با مادرم میرفتم، مترو تازه درست شده بود و میدیدم که خط زنان با تعجب نگاه میکنن. لحظه قتل حکومتی مهسا امینی لحظه‌ای بود که اون دونه‌ای که شما توی یک زمین سرد و سخت میکارید میاد بیرون، جوونه میزنه و شما میبینیدش، ولی ریشش خیلی پایینه. بسیار سپاسگزارم. ممنون. زن زندگی آزادی تا ابد. بسیار سپاسگزاریم. احزاب محترم اینو به عنوان یه چالش در نظر بگیرن یعنی نگاه کنید اینا هم بله اگه فرصت پاسخگویی در کنگره بعدی داشتید پاسخ میدید. عرض کنم که نسل پرسشگر دیگه استاد، نسل پرسشگر و چالش برانگیز. خانم نغمه فرازی توضیح بدن که چه چالش ها و موانعی بر سر همکاری میان جنبش های اجتماعی در دل جامعه مدنی در ایران وجود داره، با این توضیح که وقت رو در نظر بگیرید. من هم سلام عرض میکنم. من سعی میکنم، یعنی امیدوارم تکرار مکررات نکنم. بهاران جان به بسیاری از این چالش ها اشاره کردن. من سعی میکنم از یک منظر دیگه نگاه بکنم. معمولا وقتی در صدای من میاد نه؟ بله. آره. مرسی. همیشه استرس دو تا چیز دارم، یکی این که صدا نیاد، یکی این که اون تایمر جلوی من خلاصه تموم نشه. معمولا وقتی صحبت از چالش ها، موانع و نقطه ضعف های جامعه مدنی در جامعه مدنی ایرانی میشه. چرا میگم ایرانی به جای ایران؟ برای اینکه به نظر من بر اساس تجربه زیسته خودم میگم تفاوت معناداری بین جامعه مدنی دایاسپورا و ایرانیان داخل کشور واقعا وجود نداره. از نظر من نقطه ضعف‌ها بسیار بسیار به هم شبیه هستن. معمولا اولین شاید چالش و نقطه ضعفی که به ذهنمون میرسه عوامل بیرونی هستن که در رأس اونها قطعاً یک حکومت مستبد اقتدارگرای
دیکتاتوری هست که برای حفظ بقای خودش به طبع شاید از اولین اقداماتی که انجام میده در نطفه خفه کردن جامعه مدنی هست. اما از اونجایی که متاسفانه مخاطب من الان حاکمیت مستبد اقتدارگرای ایران نیست، مجبورم به چالش‌های درونی خودمون، درونی جامعه مدنی ایرانی اشاره بکنم. و در این میون از نظر من یکی از ابتدایی ترین و بنیادی ترین نقطه ضعف ها این هست که در ذهن جامعه ایرانی، در ذهن جمعی ما متاسفانه اهمیت و نقش جامعه مدنی اصلا نهادینه نشده. شما اگر واقعا یک کلاه انصاف بر سر خودتون و من همچنین خودم بگذارم، مسلماً دقت میکنید وقتی که صحبت از تغییر ساختار سیاسی میشه، اولین چیزی که به عنوان پیشفرض در ذهن همه ماها میاد چیه؟ جنبش‌های سیاسی، انقلاب، تشکل‌های سیاسی، احزاب. عذر میخوام من چقدر اسم احزاب میارم الان، میترسم در این جمع. اما واقعاً کمتر پیش میاد ما یادمون بیاد که این بستر قراره در جامعه مدنی ساخته بشه. چگونه من میتونم فعالیت سیاسی بکنم وقتی که تمرین کار جمعی نکردم، وقتی که اون تراست، وقتی که اون اعتماد ایجاد نشده، وقتی که من مهارت حل اختلاف ندارم و نمیتونم مدیریت اختلاف بکنم و میخوام اون رو حل بکنم به جای مدیریت، چطور میتونم فعالیت سیاسی بکنم؟ و این مهارت‌ها کجا باید آموخته بشه؟ در جامعه مدنی، در تشکل‌های مدنی. پس اولین چیز همونه که نهادینه بکنیم در ذهن خودمون، در فرهنگ ایرانی، این رو نهادینه بکنیم که جامعه مدنی رکن اصلی تغییر ساختار سیاسی هر جامعه است. مسئله دوم ضعف در نهادسازی و ساختارسازی هست. اکثراً باز هم برمیگردم به همون پیش‌فرض‌های ذهنی خودمون. شاید وقتی صحبت از جامعه مدنی میشه، اولین چیزی که به ذهن ما میاد، عرض کردم فرهنگ ایرانی رو دارم صحبت میکنم، خیریه ها و چریتی ها هستن دیگه. درسته که بسیار هم نقش مثبتی دارن همیشه، اما بخش کوچکی از جامعه مدنی ما هستن و معمولاً این سیستم ها یک ساختار سازمانی ندارن. اکثرا حالت ما اصطلاحاً میگیم سیستم هیئتی و سنتی دارن برای اداره کردن خودشون و این سیستم های هیئتی خب یک معایبی دارن که به طبع من فرصت نمی کنم به همه اونها بپردازم، اما چون هممون این تجربه مشترک رو داریم فکر میکنم میدونیم دیگه. سیستم های فرد محور که کل مجموعه حول انگیزه و توانایی یک فرد به اصطلاح تشکیل میشن. تجربه ها انباشت پیدا نمیکنه، مستند نمیشه و وقتی انباشت پیدا نمیکنه و منتقل نمیشه به گروه بعدی که قرار همین فعالیت رو انجام بده، در حقیقت چرخ رو دوباره از نو میسازن. تموم شد؟ اینه؟ یک دقیقه. خب اشکال نداره، من 1 دقیقه دیگه میرم بعد. یه دقیقه دیگه، چون تو فاز دوم وقتتون کم میشه. قطعا. عدالت باید رعایت. مرسی. یکی دیگه از نقطه ضعفایی که دوست دارم حتما بهش اشاره بکنم، نمیشد ازش بگذرم، ضعف در الگوهای تعاملی و تاب‌آوری جمعی هست. همونطور که عرض کردم متاسفانه ما یاد نگرفتیم که چگونه مدیریت کنیم اختلاف هامون رو، چگونه بتونیم با همدیگه گفتگوی ساختارمند تأملی و سازنده داشته باشیم، نه که فقط گفتگو کنیم، گفتگوی ما سالم باشه. و آخرین چالش یا نقطه ضعف که از نظر من شاید مهمترین هست، ضعف در منابع هست و به خصوص منابع مالی. این رو بعداً توضیح میدم. مرسی. بسیار سپاسگزاریم. سوال بعدی رو از خانم آمنه عسکری میپرسم. یه معرفی از انجمن‌هایی که برای حق کودکی تلاش میکنن توی ایران و اغلب نادیده گرفته میشن
و اهمیتشون برای جامعه خیلی روشن نیست و در این فاز شما تو قسمت اول بیاناتتون یه ارائه داشته باشین. من سلام عرض میکنم خدمت همه کسانی که اینجا هستن و دوستانی که تماشا میکنن. ببینید، اول از یه نکته خیلی ساده شروع بکنم. اونم هستش که کودکان کلا همه گروه‌های مختلف از حق خودشون دفاع میکنن، میتونن بیان بگن که مطالبات ما چی هست. کودکان ماهیتاً به دلیل سنشون، به دلیل ناآگاهیشون ابزار این رو ندارن از حقوقشون دفاع کنن. در نتیجه وظیفه تک تک ماست که این از حقوق کودکان دفاع بکنیم و به جنبش حق کودکی از این منظر نگاه بکنید و اصلا صدای من رو از صدای کودکان بشنوید. چون داشتم هم نگاه میکردم در خیلی از صحبت‌ها صحبتی از کودکان نبود. کودکان 30% جمعیت ایران هستن، یعنی از هر 3 نفر 1 نفر زیر 18 سال در ایران هستش. بعد قبل از اینکه من راجع به جنبش حق کودکی صحبت بکنم، میخوام یه اشاره بکنم به نقض حق کودکی در حتی قبل از جمهوری اسلامی، کودکان کار در دوران قاجار و همه اینها، ولی در دوران جمهوری اسلامی از اعدام‌های دهه 60 کودکان اعدام شده تا همین اواخر کودکان بازداشت شده کودکان کشته شده در خیزش دیماه و بعد کودکان بازداشت شده و بعد هم جنگ که آقای عبدی اشاره کردن، بیش از 200 کودک در خیزش دیماه کشته شدن در کمتر از 48 ساعت و بیش از 200 کودک هم در این 1 ماه جنگ کشته شدن. کودکانی همین الان در بازداشتگاه‌ها و زندان‌ها هستند که هیچ کس راجبشون صحبت نمی‌کنه. مدافعان حق کودکی هم هر چقدر تلاش میکنن صدای کودکان رو برسونن، متاسفانه موفق نمیشن. کودکانی هستن زیر 18 سال که کانونهای اصلاح و تربیت ایران انقدر پر هست که این کودکان در زندانهای بزرگسالان نگهداری میشن در دوران جنگ. این قسمتی هستش که فکر میکنم خیلی باید همه بهش توجه بکنیم و یکی از پیام‌هایی باشه که از این گردهمایی وقتی بیرون میریم در نظر داشته باشیم. اما من یک توضیحی راجع به جنبش حق کودکی کلاً بهتون بدم. جنبش حق کودکی در تأمین و حفظ 4 اصل بنیادین حق کودکی، یعنی بقا، رشد، مشارکت و حمایت کودکان تلاش میکنه و اونها رو به تمام مصلحت‌ها، مصلحت اقتصادی، سیاسی، فرهنگی، ملی، قومیتی، جنسیتی، به تمام اینها اولویت داره. جهان شموله، یعنی مرز نمیشناسه. اگر کودکی افغان هستش در تهران زندگی میکنه، این مرز وجود نداره در ذهن کودک. خواهش میکنم دنیا رو از ذهن کودک ببینید، این مرزها اصلا وجود نداره. و بعد نکته‌ای که دوستم اشاره کردن از اینکه بیشتر وقتا کار تو حوزه کودک به شکل خیریه تصور ازش میشه یا حمایت‌های فردی. اما جنبش در چارچوب ما، این جنبش اجتماعی ریشه در مبارزات طبقاتی، اقتصادی و اون نابرابری هستش که در ایران وجود داشته و داره. یعنی اون ساختار نابرابری که برای کودکان هست و نقض حق کودکی، این ریشه در اون ساختار اقتصادی و نابرابری هستش که از کارگر گرفته تا زنان تجربه میکنن. وقتی میگیم حقوق کودکان نقض میشه، کارگری که حقوقش زیر خط فقر هستش، اولین قشری که این رو تجربه میکنن چه کسانی هستن؟ کودکان اون کارگر هستن. زنانی که حق خودشون رو نمیگیرن، درگیر خشونت هستن، اولین قشری که تجربه میکنن کودکان اون زنان هستن. خواهر و برادران هستن که این رو تجربه میکنن. در نتیجه همه ما که اینجا نشستیم اول باید مدافع حق کودکی باشیم و امیدوارم که این اتفاق بیفته. چون اگر شاغولمون رو روی حق کودکی تنظیم بکنیم، ما این شعار داریم توی مدافعان حق کودکی: جهان شایسته کودکان شایسته همه انسان هاست و این واقعا درسته. چون در اون جهان هیچ زنی خشونت تجربه نمیکنه، حقش پایمال نمیشه. هیچ کارگری
ساعتها و روزها کار نمیکنه با قرارداد و حقوقش زیر خط فقر باشه. محیط زیست ازش حمایت میشه. از تمام و انواع و اقسام افرادی که توی جامعه هستن حقوقشون برابر هستش و نقض نمیشه حقوقشون. در نتیجه امیدوارم یکی از اتفاقاتی که اینجا میفته همین باشه که هممون بشیم اول مدافع حق کودکی. و بعد یک جمله، کودکان در روز جهانی مبارزه با کار کودک یک راهپیمایی داشتن که در اون راهپیمایی گفتن ما همونقدر آینده ایم که اکنونیم. همه مدام راجع به آینده ایران صحبت میکنیم. آینده کیه؟ فردای امروزه. اگه میخوایم آینده ایران رو بسازیم به امروز ایران دقت کنیم. کودکان کار در تهران، در شهرستانها، کودکان بدون شناسنامه در مناطق مرزی، کودکان بلوچ، کودکان کرد، کودکانی که در مناطق مرزی به دنیا میان، همونطور که دوستان اشاره کردن، سوختبرها، کولبرها، کودکانی که از حق آموزش محرومن. بیش از 3 میلیون کودک از چرخه آموزش در ایران بیرون هستن و من میتونم خیلی بیشتر از اینها اشاره بکنم، اما میخوام به وقت احترام بذارم و امیدوارم که دوستان بخونید راجع به منشور حق کودکی و کمی نسبت به این آسیب پذیرترین قشر جامعه انسانی ما حساس تر بشیم. بله، بسیار سپاسگزارم از خانم عسکری. شبکه جهانی برای آزادیان زندانیان سیاسی و عقیدتی در ایران، کارزار جهانی نعب اعدام در ایران، یک مطلب کوتاهی رو فرستادن در حد 1 دقیقه. گفتن با صمیمانه ترین درودها و با آرزوی موفقیت برای همه شما عزیزان مایلیم توجهتون رو به عاجل بودن عمل متحد ایرانیان ساکن کشورهای مختلف برای آزادی فوری همه زندانیان سیاسی و توقف فوری همه اعدام‌ها در ایران جلب کنیم. اونها گفتن اعدام، زندان و شکنجه سلاح اصلی جمهوری اسلامی برای بقا بوده و متاسفانه در اوضاع جنگی کنونی وضعیت زندانی‌ها بسیار مخاطره آمیزتر از گذشته شده و چوبه های دار بسیار از قبل نزدیکتر به اونها. اونها از برگزار کننده کنگره آزادی خواستن که این اجتماع بزرگ و بی سابقه رو تبدیل کنن به یه فرصت برای اعلام تعهد عملی و در واقع همسو کردن تلاش‌ها و ابتکاراتی که در این مسئله داره ایجاد میشه. در همین رابطه گفتن دعوت میکنیم به یک نشست فراگیر به صورت هماهنگ برای جلب در واقع نظر افکار عمومی و پارلمان‌ها و دولت‌ها. ازشون بسیار سپاسگزاریم. سوال بعدی رو از جناب احسان شربتی میپرسم. شما بگید که نهادهای مدنی چطوری میتونن اعتماد رو در اپوزیسیون افزایش بدن؟ ما در بخش اول در واقع 7 دقیقه به عزیزان نوبت داده شد. در بخش دوم باید در 2 دقیقه جمع‌بندی کنین. توضیح آخر من بفرمایید. مرسی. من قبل از هر چیزی مایلم که یادی کنم از تمام قربانیان و کشته شدگان سرکوب و جنایات جمهوری اسلامی در زمان وجودش و همینطور از تمام عزیزانی که حالا این بیانیه هم من نمیدونستم که قراره بیاد، ولی منم دوست دارم که یادی کنم از تمام عزیزانی که امروز در بند جمهوری اسلامی هستند. در مورد سوال شما، خب اپوزیسیون فکر می‌کنم تشکیل شده از نهادهای در واقع سازمان‌های سیاسی و احزاب و از اون طرف سازمان‌ها و نهادهای مدنی و مدنی سیاسی و البته یک سری از اشخاص و منفردینی که فعال سیاسی تاثیرگذار هستند. و خب این گروه‌ها و افراد از طیف‌های بسیار متنوعی هستند، همونطور که ما امروز و دیروز دیدیم که چقدر متکثر هستند و تازه این در واقع این کنگره نمیتونیم بگیم که تمام اون طیف‌های مختلف سیاسی رو در خودش داشته و به خاطر همین تکثر هست که من فکر می‌کنم که تنها راه اعتماد سازی بین این گروه‌ها اینه که ما در واقع یک ساختار مناسبی ایجاد بکنیم و این گروه‌ها و این سازمان‌ها به جای اینکه
به یک شخص یا به یک گروه یا حتی به یک جناح بخوان اعتماد بکنن، به یک ساختار اعتماد بکنن، ساختاری که مناسب و درست طراحی شده و فارغ از اینکه چه کسی در اون ساختار قرار میگیره قابل اعتماد باشه. و خب این قدم اول هست. در قدم دوم، این بعد از اینکه این ساختار مناسب ایجاد شد، در این ساختار مناسب و بر اساس منافع و اصول مشترک این گروه ها میتونن در این ساختار فعالیت بکنن. این فعالیت اتفاقی که میفته اینه که کنار هم کار کردن این گروه ها در این سازوکار میتونه که شناخت این گروه ها رو اصلا بیشتر بکنه و این افزایش شناخت خودش به معنی اینه که اعتماد بین این گروه ها خودکار بیشتر میتونه بشه. من نمیدونم این بله هست. اوکی. خب این ساختار گروه اقدام مشترک رو اینجا از دوستان خواستم بیارن. این رو من فقط به عنوان یک نمونه دارم اینجا میگذارم. من ادعایی نمی کنم که این ساختار اون ساختار پیشنهادی هست که میتونه اون اعتماد سازی رو ایجاد بکنه، اما چون این ساختار رو ما روش کار کردیم و خب هدف دیگه ای داشته، این ساختار قرار این گروه اقدام مشترک یک پلتفرمی رو قرار ایجاد بکنه که در اون پلتفرم گروه ها و نهادهای مختلف از جمله امیدواریم که احزاب و نهادها و سازمان‌های سیاسی بتونن توش فعالیت بکنن، کنار هم اقدامات مشترک انجام بدن. بنابراین کارکردش فرق داره، اما اون ساختاری که قرار اعتماد سازی بکنه خب طبیعتاً باید با همفکری، چون قراره که اعتماد سازی کنه بین نهادهای سیاسی و احزاب و از اون طرف نهادهای مدنی این اعتماد سازی رو انجام بده. بنابراین طبیعتاً با همفکری اونها بر این اتفاق بیفته، این گروه های مختلف. ولی خب المان هایی که تو این سازوکار وجود داره میشه ازش الگو برداری کرد و فکر می‌کنم مهمترین المان این سازوکار اینه که یک ساختار دموکراتیک داره و نیمه افقی هست و المان های دیگه که اینجا وجود داره و خیلی در واقع حیاتی هست که یک نهاد نظارتی و داوری داره، یک نهاد اجرایی داره و یک سری بازوهای اجرایی داره و در نهایت خب روی یک تفاهم نامه و آیین نامه سوار شده. اما برسم در واقع به اصل قضیه که این نقش نهادهای مدنی و در واقع امتیازشون چی هست، چه چیزی رو چه آورده‌ای میتونن داشته باشن. خب اشاره کردن دوستان، نهادها و سازمانهای مدنی و مدنی سیاسی به خاطر اینکه با توجه به تعریف سازمانیشون، تعریف مأموریت سازمانیشون به دنبال کسب سهمی از قدرت نیستند، بنابراین برخلاف احزاب که خب تعریف سازمانیشون این هست که به دنبال کسب قدرت، سهمی از قدرت داشته باشن، اینها در واقع تضاد منافع رو ندارن، این اختلاف منافع رو ندارن و بنابراین میتونن به عنوان تسهیلگر برای در داخل این ساختار قرار بگیرن. در واقع چون بی‌طرف هستن به نوعی، البته خب پیچیدگی‌هایی داره، به این سادگی هم نیست، ولی خب به هر حال به قول معروف این بهترینی که میتونیم ارائه بدیم. این سازمان‌ها میتونن به خاطر این خصوصیتی که دارن به عنوان تسهیلگر در این ساختارها فعالیت بکنن. من متوقف میشم، میتونم در مورد این ساختار بیشتر توضیح بدم، اما توضیح کوچیک بدید که مرکز و پیرامون به چه شکلی اینا با هم میگم. احتمالاً خلاق‌ترین قسمت این ساختار اینه که یک وزنی به گروه‌ها، البته خب میتونید بایستید که دوستان خب ببینید اینجا در واقع نکته این دلیل این که من میگم این ساختار نیمه افقی هست اینه که از یک طرف یک مجمع عمومی داره و یک انتخابات برگزار میشه، در نتیجه اون هیئت سیاسی و اون هیئت نظارت و داوری از انتخابات میان بیرون، اما قرار نیستش که این هیئت سیاسی و اجرایی تصمیم بگیره برای پایین، یعنی از بالا به پایین تصمیمی قرار نیست گرفته بشه، در حالی که دقیقاً برعکس، از پایین به بالا گروه ها هستن که هر 5 گروهی، حالا اینها در واقع اعداد هست که میشه بحث کرد، ولی هر 5 گروهی که روی یک اقدام مشترک در واقع به توافق برسن، اون اقدام مشترک رو هیئت سیاسی و اجرایی اگر تعارضی با تفاهم نامه نداشته باشه ناچار، یعنی در واقع مجبور هست که بپذیره
و به ترتیب از پایین به بالا اون اقدامات مشترک انجام میشن و این در واقع اون ساختار نیمه افقی است. و خب حالا اون درصد رأیگیری 30% و اون کارگروه ها هم در واقع جزئیات دیگه است که اضافه کردیمش و هدف این بوده که ما یک پلتفرمی رو ایجاد بکنیم که گروه ها و نهادهای سیاسی، نهادهای مدنی و مدنی سیاسی بتونن بدون ترس از این که اون کل ساختار رو احزاب روش مسلط بشن در کنار همدیگه کار کنن. این مشکل همیشه وجود داشته که سازمان‌های مدنی و حالا مدنی سیاسی مشکل داشتن از کار کردن در کنار احزاب که به هر حال پخته‌تر هستن و قوی‌تر عمل میکنن در زمینه سازماندهی و همین. و اون کارگروه ها هم در واقع میان در داخل رأیگیری و این در واقع مشوقی است برای اینکه گروه ها کار بکنن. بله سپاسگزارم. خب میریم بخش دوم پنلمون. هر پنلیست عزیزی 2 دقیقه وقت داره برای جمع‌بندی. چاره نداریم چون 7 دقیقه در قسمت اول استفاده شد. سوال از خانم بهاران مجیدی میپرسیم که جنبش‌های مدنی و مستقل چطوری میتونن فراگیرتر بشن و صدای به حاشیه رانده شده ها رو نمایندگی کنن. من نگاهم به این قسمت اینه که عمده بحث‌هایی که صورت میگیره و وقتی که ما خواهش میکنیم که تشکل‌ها و نهادهای مردمی به شکل واقعی و معنادار که با مردم در ارتباطن، خصوصا در داخل، در برنامه احزاب و در ساختارشون جا داشته باشن، من میبینم که بیشتر صحبت‌ها راجع به گذار و بعد از گذاره و خیلی کم توجه میشه که کو گذار. ما دوستان در دوران پیشاگذار هستیم. جمهوری اسلامی با شمشیر آخته بالا سر مردم ایستاده. یعنی زمانی که راجع به تشکل حرف میزنیم باید این باشه که اگر ما میخوایم از اون کشتار وحشتناکی که خاطرش رو از دهه 60 داریم جلوگیری کنیم، خب باید یک مقدار برنامه‌ریزی داشته باشیم برای اینکه چطوری میشه به خانواده زندانیان سیاسی، افراد تحت اعدام کمک کرد. اینکه خب نه به اعدام و ما مخالفیم، همین حرفه. و یک چیز دیگه، این تنزه طلبی که در متاسفانه بعضی از کنشگران سیاسی ما با هر چیزی وجود داره، این باعث قطع ارتباطشون با زندگی واقعی مردم شده و این خیلی توی دی ماه دیده شد. یعنی اگر شما میگید که نه به جنگ، که ما هم میگیم بمباران نمیذاره، جنبش مردمی رو میکشه، کمر حرکت‌های مردمی رو میشکنه، این یک واقعیته. اما در کنار اون شما بگید که چه هزینه‌ای کردید و چه هزینه‌ای حاضرید بکنید که برید یک کمپین حقیقی و بین‌المللی دفاع از زندانیان سیاسی تحت اعدام در ایران راه بندازید. وگرنه شما صرفاً میتونید اون جایزه سمت درست تاریخ گرفتن رو داشته باشید. کشور ما الان یک کشور جنگ زده است و تمام مصیبت هایی که ما الان گذروندیم بهش تمام این تخریب های جنگ رو اضافه کنید و آماده باشیم کمربندها رو ببندیم که باید در برنامه هامون نهادهای مردمی و تشکل های مدنی رو بیش از پیش در واقع بگنجونیم که تازه بتونیم بفهمیم این آسیب جنگ به کجاها بیشتر خورده، چه کسانی رو خفه و نابود کرده و چه کسانی رو زندگی هاشون رو داغون کرده و تازه چه راهی رو باید رفت. نه به جنگ نه به جمهوری اسلامی یک مجموعه است، فقط یک شعار نیست و هر کسی که این رو میگه واقعا باید اینو مسئولیت خودش بدونه که من چه هزینه‌ای میتونم بدم و چه کاری برای این دوگانه میتونم انجام بدم. ممنون که وقت رو رعایت کردین. و سوال دوم از خانم نغمه فرازی: برای غلبه بر اون چالش هایی که شما ذکر کردید خیلی خلاصه بگید که جامعه مدنی ایران چه راه حلایی رو براش پیشنهاد دارید. فقط خیلی خلاصه لطفا بفرمایید. اشکال نداره، ما 1 دقیقه بعد اضافه می‌کنیم. بفرمایید. همیشه اینطوره، ببینید برای راه حل وقت 2 دقیقه وقت نداریم برای راه حل. 30 ثانیه‌اش هم گذشت. من فقط به 2 نکته اشاره می‌کنم. وقتی در مورد بحران بی‌اعتمادی در جامعه مدنی یا در جامعه ایرانی صحبت می‌کنیم، بحران بی‌اعتمادی با نصیحت حل نمیشه. ما باید به هم اعتماد بکنیم، باعث نمیشه ما به هم اعتماد بکنیم. ما باید طرح‌های مبتکرانه داشته باشیم. من فقط به یک طرح بسیار بسیار ساده و پیش پا افتاده اما عملگرا اشاره می‌کنم. تجربه همکاری‌های موفق برای ما
اعتماد میسازه. نیاز نیست ما ابتدا به هم اعتماد بکنیم بعد بیایم تجربه همکاری داشته باشیم. یکی دیگه از چالش هایی که فرصت نشد در موردش صحبت بکنم، از نظر من ریشه بسیاری از بحران ها و چالش های جامعه مدنی هست و اون کمبود منابع مالی هست. عذرخواهی میکنم، 2 تا منابع انسانی و منابع مالی. اما چرا منابع مالی رو منشن میکنم اول؟ برای اینکه منابع مالی هست، کمبود منابع مالی هست که کمبود منابع انسانی هم میاره. من میخوام فقط اینجا یه نکته رو اشاره بکنم، چشم تموم میکنم. فکر میکنم حداقل پزشکانی که در این جمع حضور دارن، تعدادشون هم کم نیست خوشبختانه، میتونن تایید بکنن صحبت من رو که کنشگران هم انسان هستن، حداقل گونه ای از انسان ها هستن. بنابراین بر اساس، نه این رو باور بفرمایید، بر اساس تمامی پژوهش‌های بیولوژیک، فیزیولوژیک نمیتونن فتوسنتز بکنن. بنابراین نیاز دارن برای معیشتشون کار بکنن. پس اگر ما تلاش بکنیم که همونطور که عرض کردم در ذهن جمعی خودمون، در اون فرهنگ جمعی خودمون به سمتی بریم که فاند گرفتن برای فعالیت‌های اجتماعی یک فحش نباشه، فکر می‌کنم قدم بزرگی برداشتیم مثل جوامع پیشرفته. مرسی. سپاسگزاریم. خانم آمنه عسکری بگن که جنبش‌های اجتماعی چه نقشی میتونن در شکل‌گیری و تثبیت دموکراسی داشته باشن؟ اگر دوست دارید از زاویه انجمن‌های حقوق کودک، اگرم نه عمومی، 2 دقیقه بفرمایید. ببینید جنبش‌های اجتماعی کلاً دموکراسی رو میان از یک سطح سیاسی به یک فرم اجتماعی تبدیلش میکنن. در حقیقت تشکل‌ها در 3 جهت حضورشون هم لازمه و هم تغییر ایجاد میکنن. اول از همه یه تداومی به وجود میارن، یعنی چیزی که مطالبه بوده، چیزی که اعتراض بوده تبدیل میشه به یک مطالبه مستمر و این کاری هستش که اولین اتفاقی که میفته. بعد در جهت یک هدف خاصی حرکت میکنه و بعد این مطالبه گری یک امکان چانه زنی رو هم ایجاد میکنه چون مستمر هستش. من میخوام از این فرصت البته استفاده بکنم و یه چیزی بگم شاید مقداری متفاوت با تجربه دوستانم اینجا. تقریبا 13-14 سال پیش که من ایران بودم با کودکان کار میکردم و اتفاقا اول از همه جامعه مدنی داخل ایران خیلی درس ها داره که باید به ایرانیان بیرون از ایران بده. خیلی درس ها. من به عنوان یک فعال فمینیست وارد جایی شدم که با کودکان کار بکنم. بعد خودم رو اول می در تظاهرات کارگران میدیدم، 8 مارس در روز جهانی زنان میدیدم، روز جهانی مبارزه با کار کودک میدیدم. یعنی انقدر این جنبش ها در هم تنیده هستن و انقدر با هم همکاری میکنن که امسال یک فعالیت صنفی انجمن شورای هماهنگی صنفی فرهنگیان اصلا از صنفی نبود، تبدیل شد به یک فعالیت اجتماعی که باعث شد حتی یونیسف که چشمش رو به تمام کشتارهای دی ماه بسته بود نتونه در برابر نیمکت‌های خالی سکوت بکنه. در نتیجه اتفاقا تجربه من از نهادهای مدنی داخل ایران به شدت امیدوار کننده هست و مطمئنم وقتی کنشگران مدنی در داخل ایران با اون همه فشار که هر روز بازداشت میشن، هر روز ازشون بازجویی میشه، دونه دونه مراکزی که از کودکان خیابان، از زنانی که در خیابان هستن به خاطر شرایط اقتصادی به کارهای جنسی رو آوردن، حتی زیر 18 سال در اونها هستش، از کودک سرباز، از هر چیزی که تصورشو بکنید مدام اون جاها بسته میشن ولی تمام این افراد همچنان دارن کار میکنن. خوشبختانه این افتخار رو داشتم که بتونم با خیلی هاشون در داخل ایران هنوز کار بکنم و در تماس باشم و این چیزی هستش که فکر میکنم جامعه بیرون از ایران باید ازشون یاد بگیره. فقط یه توضیح خیلی کوتاه بدم که شورای هماهنگی تشکل‌های صنفی فرهنگیان ایران هشتگ نیمکت‌های خالی رو در واقع ارائه کرد برای 230 تن از دانش آموزان که کشته شدن. انجمن در واقع جهانی آموزش، اتحادیه جهانی آموزش با 400 تا اتحادیه زیر مجموعه بیانیه داد علیه جمهوری اسلامی و در کنار معلمان و دانش آموزان ایرانی قرار گرفت. منتها فراموش نکنید کشته شده های مدرسه مینا
با کشته شده های کف خیابون تفاوتی ندارن، اونا دانش آموزن. سپاسگزارم. و سوال آخر رو از جناب احسان شربتی میپرسم، بعد خانم مهرانگیز کار تشریف میارن در بین جامعه مدنی سخنانشون رو ارائه میکنن. سوال این هست که نهادهای مدنی خارج از ایران چطوری میتونن به دموکراسی پایدار تو داخل ایران کمک کنن؟ من قبل از اینکه یک مقدمه خیلی کوچیک بگم، این در مورد فقط نهادهای مدنی نیست، در مورد احزاب و سایر سازمان‌هایی که فعالیت می‌کنن هم هست، که من فکر می‌کنم که اگر این سازمان‌ها ارتباط معناداری با لایه‌های مختلف جامعه ایران در داخل ایران نداشته باشن، لایه‌های میانی، بالایی و پایینی، من فکر می‌کنم که اصولاً در مبارزه با جمهوری اسلامی موضوعیتی اصلاً ندارند. برای همین این موضوع خیلی مهمه برای تمام سازمان‌ها، تمام انواع سازمان‌ها. ولی در جواب سوالتون، خب من میدونم که احزاب، نهادها و سازمان‌ها به هر حال خودشون تنهایی یا حتی اشخاص ارتباط دارند با داخل ایران، اما خب این فکر میکنم نهادهای مدنی به طور خاص میتونن بهتر ارتباط برقرار کنن، به خاطر اینکه فعالیتشون گراس روت هست. من ترجمه خوبی برای گراتوس پیدا نکردم، ولی میتونه از سطح جامعه ترجمهش کرد، چون به این شکل فعالیت میکنن و چون این نهادهای مدنی و مدنی سیاسی کارهای اجرایی و میدانی بیشتری میکنن، فکر میکنم که شانس بیشتری دارن برای اینکه این ارتباط رو برقرار کنن. و البته این برقراری ارتباط باید 3 مؤلفه داشته باشه، باید امن باشه، باید گسترده باشه و پایدار باشه، که برای انجام دادن این البته من خودم راه حلی ندارم، ولی میدونم که سازمان‌های زیادی هستن که دارن روی این کار میکنن، از جمله بنیاد مردم با 1-2 گروه داره روی این زمینه کار میکنه و شما هم که اشاره کردید در واقع این پلتفرم‌ها داره ایجاد میشه. اینها به نظر من نقش حیاتی دارن برای اینکه ما به صورت پایدار با ایران بتونیم در ارتباط باشیم. بله، بسیار سپاسگزاریم. شما هم 30 ثانیه. بله بفرمایید. من فقط میخواستم از آقای عبدی تشکر کنم به خاطر اینکه در تعداد بسیار زیادی از کنفرانس هایی که قطعا همه خیلی حضور داشتن، فکر میکنم این اولین کنفرانس هست که در پنل جامعه مدنی یک فعال حقوق کودک داره صحبت میکنه، چون کودکان متاسفانه تبدیل شدن به آن ذره که در حساب ناید مایی. برای همین به افتخار آقای عبدی واقعا ازتون متشکرم. هرچی افتخار هست تقدیم همه عزیزان، اشکالات رو من همه رو میپذیرم. خانم مهرانگیز کار، دوستان تشریف داشته باشید. خانم مهرانگیز کار در دل جامعه مدنی سخنرانیشون رو ارائه کنید. بفرمایید. بله بفرمایید. نه نمیشه. بشینید. نه بشین. خب این کار میکنه نمیکنه. صدای منو دارین؟ اولا سلام عرض میکنم خدمت همه دوستان و بعد اینکه من البته انصراف دادم از اینکه گفتاری داشته باشم و علتش رو هم در یک مصاحبه اعلام کردم. تکرار میکنم، بر اون نظرم باقی هستم و انتظار داشتم این همه زحمتی که کشیده شده و هزینه هایی که شده حتما سوژه ها تناسب داشته باشه با وضعیتی که همین الان ایران گرفتارش هست و روی صفحه تلویزیونی که سخنرانان دیده میشن، هرچند که همه پنل ها فوق‌العاده و عالی بود، ولی به عقیده من خیلی فاصله داشت با اونچه که در ایران الان که همین الان که ما داریم با هم حرف میزنیم میگذره. و حتی گفتم در اون مصاحبه که اگه خیلی هم بخوایم کوتاه بیایم، جای یک چنین کنگره‌ای 10 سال پیش بود که نه موضوع اتمی اینقدر خطرناک شده بود در روابط ایران و جهان غرب
و هم این که جنبش های پشت سر هم مدنی به وجود می اومد و بسیار نیاز بود به این که از یک جایی که میتونست خب خارج از کشور باشه یک همگرایی اتفاق بیفته و تلاش بشه برای اینکه نگاه ها و نظرات متفاوت سیاسی به قول دوستانی که دیروز حرف زدن با رواداری به هر حال برخورد کنن با هم دیگه. این بهترین کلامی بود که من در این کنفرانس شنیدم، رواداری، که آقای فکر میکنم دوست عزیز و نازنین من آقای شهریار آهی مطرح کردن و تأکید داشتن که ما کلمه تحمل رو اصلا از گفتمانمون برداریم و رواداری رو به جاش بذاریم. خب ما همه اینا رو خیلی وقت پیش احتیاج داشتیم، این کنگره رو خیلی وقت پیش احتیاج داشتیم. بنابراین اون دوستانی که احتمالاً رنجیدن از این مصاحبه من اینجا خدمتشون عرض کنم که من نه قهر کرده بودم با کنگره همه، حالا اگر نتونم بگم همه ولی اکثرا دوستان قدیم و جدید من هستن و دلیلی نداشته که من با کنگره قهر کنم. اما واقعا اون چه که میبینیم تماشا میکنیم در ایران میگذره به من اجازه نداد و واقعا ظرفیت روانی این را نداشتم که بیام و حرفهایی رو بزنم که دلم میخواست که یک موجباتی بود که 10 سال پیش این حرفا رو میزدم. در حال حضور من در اینجا در این لحظه فقط برای این است که سلام دوباره‌ای کرده باشم و توضیح بدم که من ضمن تأکید بر نظرات اعلام شده خودم و اینکه ای کاش خیلی موضوع ملموس بود برای ایران الان، اما میخوام بگم که من نه قهر کردم و نه کار سیاسی قهر برداره. به هر حال منم حق خودم میدونم که نظر سیاسیم رو در اینجا اعلام کرده باشم. بالاخره یه عمری هم از ما گذشته و زیادم گذشته، بیشتر از حدم گذشته و خیلی تجربه ها داریم که اجازه بهمون میده گاهی وقتا یه کمی به قول خارج بزنیم. خلاصه این که مثلا سوء تفاهمی هم شده باشه و مثلا نمیدونم جناح‌ها و جزای دیگر بخوان استفاده کنن، مثلا اهل این حرفا نیستم. من فکر میکنم آدما باید حرفشون رو بزنن، هر کی میخواد استفاده کنه، هر کی میخواد سوء استفاده کنه. ما خودمون که نباید خودمون رو سانسور کنیم، ما نمیتونیم خودمون رو سانسور کنیم، ما حق نداریم، واقعا حق نداریم خودمون رو سانسور کنیم. من از صبح تا شب فحش میخورم، الانم باز دوباره فحش میخورم. حتی اون مصاحبه هم که خیلی ها به به و چهچه زدن براش، زیرش رو نگاه کنین کامنت ها رو دیگه، برای من چیزی خیلی ها باقی نذاشتن و گفتن اصلا تو اگر آدم بودی که نمیرفتی تو این کوین. اصلا نمیدونم خون شوهرت رو مثلا یه چیزای عجیب و غریب. بنابراین اینا منو تا حالا نه لرزونده نه ترسونده، برای اینکه اون چیزی رو که به نظرم میاد بگم. حالا مثلا یه خانومی در جامعه شما همین الان به من گفتن ای کاش شما همان مهرانگیز کار کنفرانس برلین بودید به همان رادیکالی. گفتم خانم خب من اون موقع شرایط دیگه بود، من رادیکالیسمی که من اون موقع به هر حال در کنفرانس برلین مطرح کردم برای ایران اون موقع خیلی مهم بود، خیلی لازم بود، چون مجبور بودم بگم آخه اصلاحات بدون اصلاح قانون اساسی ممکن نیست. خب ولی الان من از اینجا چی بگم که شما خوشتون بیاد و بگین چقدر خوبه خانم کار هنوز رادیکاله.
خب من که نمیتونم رژیم چینج کنم از اینجا. واقعا یه ذره باید ما امکانات خودمونم در نظر بگیریم. نمیشه که امکاناتمون در نظر نگیریم و اون ایرانه رو. الان من دلم میخواست مثلا خونه‌ای که شیشه ها شکسته ولی دارن تو در تلویزیون نگاه میکنن، مثلا احتمالاً کنگره رو نگاه میکنن، انقدر احساس نزدیکی بکنن به این کنگره که اعتماد سازی بشه برای کنگره. مهمترین موضوع برای این کنگره ها و کنفرانس ها مخصوصاً در شرایط جنگی و بحران اعتماد سازی. اعتماد سازی هم موقعی ممکن و میسر میشه که نزدیک باشه به شرایط زندگی درون ایران. خیلی متشکرم. ممنون. خیلی ممنون. دوستان عزیز بسیار سپاسگزاریم. پنل جامعه مدنی به پایان میرسه. یک پاوزه داریم، استراحت کنید و در واقع بعد از نهار پنل بعدی رو در خدمت عزیزان هستیم. پاینده باشید. دوستان دستتون در نکنه. عالی عالی.
ڕۆژێتەوایە باوەڕم بابای ئازادی نەبێ بە هیچ بایەک ناگڕم ئەی نیشتیمانم ڕوح و جانم هەر بەفیداتە گەفنی ئاڵای شەهیدان نەبێ گەفن بۆ خۆم ناکڕم گرچی تو شیرم جوانی و حسرت و دادم امین قتل دست همچن خصم وانا بزر مردم امین گرچی تو شیرم جوانی و حسرت و دادم امین قتل دست همچن خصم وانا بزر مردم امین ملل و موتان و زنجیر دار بادم میاد از کرانه کن تا هنوز گفتن تو تشنگان عرب در میزان گفتن تو دایه به لب بر مزار گفتن تو آزادی سرودت لب به لب میرسد فردا شد خورشیدم شب به شب میرسد
لەم وڵاتە بارانی خوێن نەبارێ ڕۆژنیا لەم وڵاتە بارانی خوێن نەبارێ ڕۆژنیا داگیرکەرێ شیوەن نەخاتە شارێ ڕۆژنیا داگیرکەرێ شیوەن نەخاتە شارێ ناو بۆ ژینی ژێردەستی بێدەنگی و بێ هەڵوێستی ناو بۆ ژینی ژێردەستی بێدەنگی و بێ هەڵوێستی بژی هەوڵ و تێکۆشان بۆ ژینی بەسەر بەستی بژی هەوڵ و تێکۆشان بۆ ژینی بەسەر بەستی کانە سووتێ جەرگی دایکی هەژارێ ڕۆژنیا کانە سووتێ جەرگی دایکی هەژارێ خوێنی لاوان لە چێنگان دەچۆڕێ دێتە خوارێ خوێنی لاوان لە چێنگان دەچۆڕێ دێتە خوارێ گێڵی شەمشەمە کوێرە با وڵاتی من فێرە گێڵی شەمشەمە کوێرە با وڵاتی من فێرە شەرمە بندەستی ئەستن بڕیارێک بدەن دێرە شەرمە بندەستی ئەستن بڕیارێک بدەن دێرە ئەوەی هەرزانە ژینە ئەم وڵاتە وێرانە ئەوەی هەرزانە ژینە ئەم وڵاتە وێرانە ماڵ بە ماڵی ڕووخەوە کراوەتە بەندی خانە ماڵ بە ماڵی ڕووخەوە کراوەتە بەندی خانە نابۆ ترس و دوودڵی ئەمە ژین نییە ژانە نابۆ ترس و دوودڵی ئەمە ژین نییە ژانە تا ئێمەوە بێدەنگ بین دوژمن سواری سەرمانە تا ئێمەوە بێدەنگ بین دوژمن سواری سەرمانە تازه پران کبران
مدینایی چی عشق و همه زیگر میخور بجدو هورا زوگ و ریمان لده پیدا کوی پنج ملک حال پکین هر و کوکانی شتا رید پیوین ری برو دریای اوی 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 ڕۆژ هاڵات لەسەر پێیە ئامادەیە شۆڕشی ژن لە ڕێیە ئاگری پێیە باشوور باکوور ڕۆژاوە چاوەڕێیە قازی چاوەڕێی هەڵماتێمەیە کڵپەی ژینای ساقس شۆڕشی خوڵقان تەختی مێزار و غەدر و زوڵمی سووتان ژنجیان ئازادیە فەلسەفەمان شۆڕشی ئازادیە لە ڕۆژاڵەتمان ڕۆژ هاڵات لەسەر پێیە ئامادەیە شۆڕشی ژن لە ڕێیە ئاگری پێیە باشوور باکوور ڕۆژاوە چاوەڕێیە قازی چاوەڕێی هەڵماتێمەیە کڵپەی ژینای ساقس شۆڕشی خوڵقان تەختی مێزار و غەدر و زوڵمی سووتان ژنجیان ئازادیە فەلسەفەمان شۆڕشی ئازادیە لە ڕۆژاڵەتمان مەشخەڵی ئازادی لە ڕاپەڕینی ئەمجارە ئیلامە پێشەنگی خەبات مەڵەکشایە بڕیاردەری شەقامەکانی ڕۆژهەڵات ئەمجارەیان ڕۆژهەڵاتم یەکدەنگ دژ بە داگیرکەرە کچ و کوڕی ژن و پیاوی پێشمەرگەی چیا و سەنگەرە مەشخەڵی دەستی لاوانم وەرزی تاریکی تێگڕوخان خوێنی کوڕانی مەڵەکشا گوڵی ئازادیان ڕوان سرنج بدەن چاوەڕێ بن بەم زوانە کرماشانم بە جوان ڕۆ و سەلاسەوە بەڕوان سەر و پاوەوە بەسەر فێڵ و زەهاوەوە بە هەموو هەوراماناتی بە یەک هەڵوێست و یەک پەیام دەست دەخەنە دەستی ئیلام چاوەڕێ بن لە ڕستانم خوێنی نوێ ئەڕێژێتە نێو دەمارم ڕێبواری ڕێگای قازیە و تێکۆشەری ڕێی کۆمارم پشتی ئیلامم بەرنادا و دەبێ بە دەنگی مەڵەکشا بێدەنگی شەقام ئەشکێنێ و وەک خۆر لە ئاسمانی گەشە چاوەڕێ بن سنەی خوێناویم ناتوانێ بێدەنگی شەقام نەشکێنێ ئەو هەمیشە پێشەنگ بووە و دژمن بە چۆکدا ئەهێنێ ئاخر سنە لێوان لێوە لە لاوی خوێن گەرمی وڵات پڕا و پڕە لە سرود و دەنگی زوڵاڵی ڕۆژهەڵات دەستی ئەم شۆڕشەم ئەگرێ و ئەبێ بە سەنگەری ئیلام
دەستی ئەم شۆڕشەم ئەگرێ و ئەبێ بە سەنگەری ئیلام لە تۆڵەی مەرگی ژینادا ڕائەماڵێ تەختی ئیمام. سرنج بدەن چاوەڕێ بن بەم جوانە مەهابادم لە چوار چرا و سەبڵاغەوە لەسەر مەزاری پێشەوە و لە مەتەرێزی شاخەوە تەپڵی ڕاپەڕین لێ ئەدەن دەڕژێنە سەر کوچە و شەقام خوێنیان خوێنی مەڵەق شایە و دەبنە هێزی ئەژنۆی ئیلام. ئیدی نە ئیلام کۆڵ ئەدا نەڕاپەڕین کەم ڕەنگ ئەبێ. ئیدی نە ئیلام کۆڵ ئەدا نەڕاپەڕین کەم ڕەنگ ئەبێ. نەسنەم نەمەهابادم نەکرماشان بێدەنگ ئەبێ. ئەم شۆڕشە بەردەوامە تا لووتکەی بەرزی ئازادی. ئەم شۆڕشە بەردەوامە تا لووتکەی بەرزی ئازادی. ئاخۆن ستەم کۆتاییان هات پێدەنێینە وەرزی شادی. ئاخۆن ستەم کۆتاییان هات پێدەنێینە وەرزی شادی. پێدەنێینە وەرزی شادی. لەم وڵاتە بارانی خوێن نەبارێ ڕۆژ نییە لەم وڵاتە بارانی خوێن نەبارێ ڕۆژ نییە داگیرکەرێ شیوەن نەخاتە شارێ ڕۆژ نییە داگیرکەرێ شیوەن نەخاتە شارێ ناو بۆ ژینی ژێردەستی بێدەنگی و بێ هەڵوێستی ناو بۆ ژینی ژێردەستی بێدەنگی و بێ هەڵوێستی بژی هەوڵ و تێکۆشان بۆ ژینی بەسەر بەستی بژی هەوڵ و تێکۆشان بۆ ژینی بەسەر بەستی نەسووتێ جەرگی دایکی هەژارێ ڕۆژ نییە کە نەسووتێ جەرگی دایکی هەژارێ خوێنی لاوان لە چێنگان دەچۆڕێ دێتە خوارێ خوێنی لاوان لە چێنگان دەچۆڕێ دێتە خوارێ کێڵی شەمشەمە کوێرە با وڵاتی من فێرە کێڵی شەمشەمە کوێرە با وڵاتی من فێرە شەرمە بن دەستی ئەستن بڕیارێک بدەن دێرە شەرمە بن دەستی ئەستن بڕیارێک بدەن دێرە
ئەوەی هەرزانەژینە ئەم وڵاتە وێرانە ئەوەی هەرزانەژینە ئەم وڵاتە وێرانە ماڵ بە ماڵی ڕووخەوە کراوەتە بەندی خانە ماڵ بە ماڵی ڕووخەوە کراوەتە بەندی خانە نابۆ ترس و دوودڵی ئەمە ژین نییە ژانە نابۆ ترس و دوودڵی ئەمە ژین نییە ژانە تا ئێمەوە بێدەنگ بین دوژمن سواری سەرمانە تا ئێمەوە بێدەنگ بین دوژمن سواری سەرمانە و ناو تمام جهان برد و لک و لر بران در روز تن همیشه خون و گیان خویان دان من کوری رو جلاتم برد و سوالاتم نزالی کرماشانم جاق بسانه نمادم ریشه داره نجاتم بدینی وزارتم سر برسم جور پلاو من لتبای مادم یعنی شمان منه کردستان گان منه وی خاک افتخاکم کاری هرزوان منه پایتختم کرماشانه خاکی سرمایه مانه یانم بودن نزره هرچی کاری هرزوانه فریاد شیران است بردش خیمان بر موکینت آغاز پایان است آغاز پایان است این آغاز پایان است من
است بر پشیمان بر دوکینت آغاز پایان است آغاز پایان است این آغاز پایان است شیران است این فریاد شیران است بر پشیمان بر دوکینت آغاز پایان است آغاز پایان است این آغاز پایان است ئەی جوان ڕۆ و جاوخاوێتی ڕاوپەڕە زەهاوی نوێنگەی هەتاو پاوە ئەماونە داورەکەی ئاهوراو کاومێران سەنگەری پەنجاو
کاروان نبرم چاوم ناصرم نامري فوق الله يخور جتوایا باورم بابای آزادی نبیم به حزبایک نگرم این اجتماعم روح جانم هر بفیداتا کفنی الله شهیدان نبی کفن بوخم ناکرم گرچی تو شیرم جوانو حسرتو دادم امن قتل دست همچن خصم وانا بزر مردم امن گرچی تو شیرم جوانو حسرتو دادم امن قتل دست همچن خصم وانا بزر مردم امن مللو موتانو زنجیر دار بابم میاد از کرانه کور تا راز گفتن تو تشنگان عرب در نیزار گفتن تو دایه به لب بر مزار
لەم وڵاتە بارانی خوێن نەبارێ ڕۆژ نییە لەم وڵاتە بارانی خوێن نەبارێ ڕۆژ نییە داگیرکەرێ شیوەن نەخاتە شارێ ڕۆژ نییە داگیرکەرێ شیوەن نەخاتە شارێ ناو بۆ ژینی ژێردەستی بێدەنگی و بێ هەڵوێستی ناو بۆ ژینی ژێردەستی بێدەنگی و بێ هەڵوێستی بژی هەوڵ و تێکۆشان بۆ ژینی بەسەر بەستی بژی هەوڵ و تێکۆشان بۆ ژینی بەسەر بەستی نەسووتێ جەرگی دایکی هەژارێ ڕۆژ نییە کە نەسووتێ جەرگی دایکی هەژارێ خوێنی لاوان لە چێنگان دەچۆڕێ دێتە خوارێ خوێنی لاوان لە چێنگان دەچۆڕێ دێتە خوارێ کێڵی شەمشەمە کوێرە با وڵاتی من فێرە کێڵی شەمشەمە کوێرە با وڵاتی من فێرە شەرمە بندەستی ئەستن بڕیارێک بدەن دێرە شەرمە بندەستی ئەستن بڕیارێک بدەن دێرە ئەوەی هەرزانەژینە ئەم وڵاتە وێرانە ئەوەی هەرزانەژینە ئەم وڵاتە وێرانە ماڵ بە ماڵی ڕووخەوە کراوەتە بەندی خانە ماڵ بە ماڵی ڕووخەوە کراوەتە بەندی خانە نابۆ ترس و دوو دڵی ئەمە ژین نییە ژانە نابۆ ترس و دوو دڵی ئەمە ژین نییە ژانە تا ئێمەوە بێدەنگ بین دوژمن سواری سەرمانە تا ئێمەوە بێدەنگ بین دوژمن سواری سەرمانە
ئازادی ناوی چیا عشق و همه زیگر میخور رجد و هورا زوگ و ریمان لده پیدا کوی پنج ملی هلد پیچین هر و کوکانی شتا رید پیوین برو دریای اوی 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 ڕۆژهاڵات لەسەر پێیە ئامادەیە شۆڕشی ژن لە ڕێیە ئاگری پێیە باشوور باکوور ڕۆژاوە چاوەڕێیە قازی چاوەڕێی هەڵماتیمەیە کڵپەی ژینای ساقس شۆڕشی خوڵقان تەختی مێزار و غەدر و زوڵمی سووتان ژنجیان ئازادیە فەسەفەمان شۆڕشی ئازادیە لە ڕۆژهاڵەتمان ڕۆژهاڵات لەسەر پێیە ئامادەیە شۆڕشی ژن لە ڕێیە ئاگری پێیە باشوور باکوور ڕۆژاوە چاوەڕێیە قازی چاوەڕێی هەڵماتیمەیە کڵپەی ژینای ساقس شۆڕشی خوڵقان تەختی مێزار و غەدر و زوڵمی سووتان ژنجیان ئازادیە فەسەفەمان شۆڕشی ئازادیە لە ڕۆژهاڵەتمان مەشخەڵی ئازادی لە ڕاپەڕینی ئەمجارە ئیلامە پێشەنگی خەبات مەڵەکشایە بڕیاردەری شەقامەکانی ڕۆژهەڵات ئەمجارەیان ڕۆژهەڵاتم یەکدەنگ دژ بە داگیرکەرە کچ و کوڕی ژن و پیاوی پێشمەرگەی چیا و سەنگەرە مەشخەڵی دەستی لاوانم وەرزی تاریکی تێگڕوخان خوێنی کوڕانی مەڵەکشا گوڵی ئازادیان بوان سرنج بدەن چاوەڕێ بن بەم زوانە کرماشانم بە جوان ڕۆ و سەلاسەوە بەڕوان سەر و پاوەوە بەسەر فێڵ و زەهاوەوە بە هەموو هەوراماناتی بە یەک هەڵوێست و یەک پەیام دەست دەخەنە دەستی ئیلام چاوەڕێ بن لە ڕستانم خوێنی نوێ ئەڕێژێتە نێو دەمارم ڕێبواری ڕێگای قازیە و تێکۆشەری ڕێی کۆمارم پشتی ئیلامم بەرنادا و دەبێ بە دەنگی مەڵەکشا بێدەنگی شەقام ئەشکێنێ و وەک خۆر لە ئاسمانی گەشە چاوەڕێ بن سنەی خوێناویم ناتوانێ بێدەنگی شەقام نەشکێنێ ئەو هەمیشە پێشەنگ بووە و دژمن بە چۆپدا ئەهێنێ ئاخر سنە لێوان لێوە لە لاوی خوێن گەرمی وڵات پڕا و پڕە لە سرود و دەنگی زوڵاڵی ڕۆژهەڵات دەستی ئەم شۆڕشەم ئەگرێ و ئەبێ بە سەنگەری ئیلام
دەستی ئەم شۆڕشەم ئەگرێ و ئەبێ بە سەنگەری ئیلام لە تۆڵەی مەرگی ژینادا ڕائەماڵێ تەختی ئیمام. سرنج بدەن چاوەڕێ بن بەم جوانە مەهابادم لە چوار چراو سەبڵاغەوە لەسەر مەزاری پێشەوە و لە مەتەرێزی شاخەوە تەپڵی ڕاپەڕین لێ ئەدەن دەڕژێنە سەر کوچە و شەقام خوێنیان خوێنی مەڵەک شایە و دەبنە هێزی ئەژنۆی ئیلام. ئیدی نە ئیلام کۆڵ ئەدا نەڕاپەڕین کەم ڕەنگ ئەبێ. ئیدی نە ئیلام کۆڵ ئەدا نەڕاپەڕین کەم ڕەنگ ئەبێ. نەسنەم نەمەهابادم نەکرماشان بێدەنگ ئەبێ. ئەم شۆڕشە بەردەوامە تا لووتکەی بەرزی ئازادی. ئەم شۆڕشە بەردەوامە تا لووتکەی بەرزی ئازادی. ئاخۆن ستەم کۆتاییان هات پێدەنێینە وەرزی شادی. ئاخۆن ستەم کۆتاییان هات پێدەنێینە وەرزی شادی. پێدەنێینە وەرزی شادی.
حیات خانه ما تنهاست، تمام روز از پشت در صدای تکه تکه شدن می آید و منفجر شدن. همسایه های ما همه در خاک باغچه هاشان به جای گل خمپاره و مسلسل میکارن. همسایه های ما همه بر روی حوضهای کاشیشان سرپوش میگذارند و حوضهای کاشی بیان که خود بخواهند انبارهای مخفی باروتند و بچه های کوچه ما کیف های مدرسه‌شان را از بمب های کوچک پر کرده اند. حیات خانه ما گیج است. به نام بخشنده بزرگ، داور برحق، به نام خداوند انصاف و ایثار. با این دو کلمه انصاف و ایثار خیلی کار داریم ولی زمان نداریم. پنل ما اسمش عاملیت شهروندان هست و اتسترا، در حالی که من حتی در انتخاب مدیریت این پنل هم هیچ عاملیتی نداشتم و اصلا مهم نیست انتقاد از درون کنگره‌ای که خودم یکی از اعضای برگزار کننده هستم، برای اینکه انتقاد از یه جایی شروع میشه که لکنت زبان نباشه. و نه تنها عاملیت نداشتم در انتخاب پنل و بلکه حتی گاهی وقتا در موضوعات دیگر، بلکه پنل حقوقی، حقوق بشر و عدالت انتقالی هم حذف شد در غیاب من و من شرمنده همه همکارانی شدم که در این همه سال برای موضوع عدالت انتقالی زحمت کشیدند. اما با توجه به اینکه قدم اول هست و قدم اول الزاماً کاملترین قدم نیست، پس ما امید داریم و اگه امیدی نبود این همه وقت میذاشتیم. امید داریم که در ادامه مسیر کنگره که نهاد تأسیسی هست، نه نهاد صرفاً همدلی و گفتگو، امیدواریم در ادامه این اتفاق بیفته و قطعاً هم خواهد افتاد که اگر غیر از این باشه بنده هم نخواهم بود. یعنی اینقدر قاطعانه میگم حتما هست. اینو به همکارانی عرض میکنم که برای این موضوعات زحمت کشیدن. در این حال، در حال حاضر ایران در یک موقعیتی هست که بی‌معنی ترین کار این بود و این هست که ما هیچ پنلی در مورد جنگ نداشته باشیم. جنگی که رسماً عملاً بر اساس تمام استانداردهای حقوق بین الملل، هر جنگی که حاکمیت ملی رو از مردم اون کشور بگیره و حاکمیت ملی رو نقض کنه، جان غیر نظامیان رو از بین ببره و حق تعیین سرنوشت رو از اراده ملت خارج کنه با دخالت خارجی، نه تنها از منظر حقوق بین الملل مشروع نیست بلکه کاملاً تجاوز محسوب میشه. و شما فکر کنید در چنین موقعیتی که ایران سرزمین ما، هموطنان ما ایرانیان در چنین شرایطی از دولبه قیچی تجاوز خارجی و جنایت داخلی در رنجن، در عذابن و کشتار گسترده، به معنی اخص کلمه جنایت علیه بشریت، قتل عام گسترده صورت میگیره، ما در چنین نشستی نتونستیم پنلی به نام جنگ داشته باشیم. اما حداقل عملیاتی که من میخوام برگردونم از دوستان عزیزمون، از جمله دوستانی مثل کاوه کرمانشاهی میخوام یاد بگیرم، در حالی که انتقاد داشت به ما که چرا فلان گروه نبود، چرا ما نبودیم، چرا یکی حذف شد، به جای اینکه قهر بکنه بود
سخنرانیشو کرد، اعتراض کرد، عملیاتشو پس گرفت و ما هم به همین دلیل امروز ما اینجا جسارت میکنم به همکاران و عزیزانمون در پنل عملیات شهروندان و حمایت جامعه بین‌المللی و حتما این ساختار رو عوض میکنیم. یعنی یک رو به اول، شاید 20 دقیقه اول 2 نفر موافق و مخالف جنگ رو دعوت میکنیم اینجا، فقط در مورد اینکه چرا مخالفن و چرا موافقن صحبت بکنن. بعد پنلیست‌های دیگر میان ادامه بحث در رابطه با حمایت جامعه بین‌المللی و موارد دیگر رو ادامه خواهند داد. برای اینکه ما برای ساخت دموکراسی اینجا هستیم، نه برای خواست دموکراسی. دموکراسی خواهی رو ازش عبور کردیم. فریاد زدن، خواهنده یا مطالبه گر دموکراسی بودن کافیه. ما الان باید دموکراسی رو بسازیم. دیگه نمیتونیم هی بگیم میخوایم. و برای اینکه دموکراسی رو بسازیم اول باید عملیات رو به خودمون برگردونیم و برای اینکه عملیات رو به خودمون برگردونیم ابتدا باید اگر میخوایم روی حاکمیت ملی کار کنیم که تجاوزی بهش نشه، روی اصل حق شهروندی و عملیات شهروندان هم کار کنیم. من نمیدونم آرش جودکی برای چی دستش این مدت بلنده، احتمالاً تذکر میخواد بده. ببینید حرفی که شما میزنید اینم برمیگرده به نظر شما. من هم نظری که دارم میدم اصلا مسئله من مخالفت موافقت نیست، چون تجاوزه. یادتون باشه آرش عزیز، وقتی توی جمعی هستیم داریم با هم کار میکنیم، یکی از دلایل این که دموکراسی تا حالا آلترناتیو نداشته و نداره و به خاطر همینه که بخشی از آفات ما مال دموکراسیه. ما اینجا چیزایی رو داریم مطرح میکنیم، چیزایی رو میشنویم، چیزایی رو میبینیم که اگه دموکراسی نبود نمیدیدیم. یعنی اگه یک نفر بود اونجا بالا اقتدارگرا، همه چی بر اساس اون منویاتش پیش میرفت. اما وقتی در جمعی که میخوایم در مورد یک موضوع چالش برانگیز صحبت کنیم، برای اینکه همه برگردیم با هم گفتگو بکنیم، لازمه که اپریشیت میتونی نکنی ولی میتونی نظرشو بشنوی. پس توجه داشته باش. همونجوری که من الان حرفتو شنیدم وسط حرف خودم، اجازه بده نظرشو بگه. من هم با شما شاید موافق باشم ولی دلیل نداره استیتمنت صادر کنم. مرسی. توجه داشته باشین. مرسی. ما اومدیم اینجا چون یکی دیگه از ارزش‌های ما رواداریه و ما باید بشنویم. گفت و گو هر دو دارن میگویند، گفت و شنود کمتر میشنویم، همه حرف میزنیم. من امروز میخوام اولین قدم رو اینجا عرض بکنم. این پنل برای اینکه بیایم حرف همه رو بشنویم، صرف نظر از اینکه این 1 رو 20 دقیقه چقدر شما موافق یا مخالف باشید، ادامه مسیر عملیات شهروندان و حمایت جامعه بین‌المللیه. در این حال برای ساخت دموکراسی ما تجربه‌های تاریخی رو نباید فراموش کنیم. در جنگ جهانی دوم اصل نمایندگی مؤثر اراده ملت در فرانسه رخ داد. کسی که نمایندگی مشروع ملت رو نداشت دولت حاکم بود و نمایندگی از اون جامعه اومد بیرون. بریتانیا به رسمیت شناخت و در نهایت برگشت به قدرت، چون اصل نمایندگی مؤثر اراده مردم بود یا مردمان اون سرزمین. بعد شناسایی بین‌المللی شد. 2011 در لیبی شورای ملی مقاومت. اگر خوان گوایدو یه مقدار بلد بود کار رو، شاید همین اتفاق میافتاد. کشورهای خارجی می‌خواستن غربی می‌خواستن سفارتخونه بهش بدن. ونزوئلا اتفاق نیفتاد. بنابراین برای که اتفاق تکرار نشه، چون دوستان متخصص با هم صحبت خواهند کرد، من عملیات دوم خودم رو میخوام از خودم این بار بگیرم. برای اینکه درس بزرگی دیروز سمانه سوادی، کاوه کرمانشاهی، آزاده مومنی و تک تک کسانی که در پنل برابری جنسیتی بودن به ما دادن. به ما گفتند مردان هیچ کاری نمیخواد بکنن، فقط جایی که هستن 1 قدم برن عقب. من در جمعی که بدون عملیات خودم با حذف پنل های مرتبط با حقوق که سازوکارهای حقوقی باید ساختار بچینه تا کارگزار بره در سیاست، حذف شد. بنابراین من ترجیح میدم 1 قدم برم عقب. در جمع پنلیستای ما که حتما شما قبلش دیدین، یکی از بهترین متخصصینی که کارش همینه اینجا هست. چرا من پنل اداره کنم؟ نگین شیرآقایی در جمع ماست. بنابراین نگین شیرآقایی پنل باید اداره کنه، نه من بدون هر گونه تعارفی بسیار با این عقیده جامعه مدنی و جامعه زنان موافقم
که مسئله فقط جنسیت این نیست که زنان حرف زنان رو بزنن، که خوشتران است که سر دلبران گفت آید در حدیث دیگران. بهتره که زنان از منظر تخصص و کلا انسان‌ها بر اساس تخصص و شایستگی اونجا باشن. شایسته نیست وقتی چنین فردی در جمع ما هست من پنل رو اداره کنم. هیچ اعتراضی هم ندارم، جزء برگزار کننده ها هستم، خود انتقادی میکنم، ولی بسیار بسیار مهمه ما از همین نقطه شروع کنیم که اولا موضوع محوری روز رو فراموش نکنیم، بحث بکنیم، پنل و ساختار رو عوض میکنیم برای اینکه این 1 رو 20 دقیقه این اتفاق بیفته. ضمناً کسانی از نسل جوان در جمع ما بودن که تو پنل انتخاب نشدن، من خواهش کرده بودم اون افرادم بیان، به جای من در پنل 90 دقیقه‌ای کسی بیاد که یک خانم جوان حقوقدانی که در این زمینه کار کرده، سیاستگذاری عمومی و دولتی، بهار ابراهیمی، وقتی ایشون هست چرا من باید حرف بزنم در این حوزه؟ من به اندازه کافی حرف زدم، بس تکرار، اصلا حرف زدن دیگه اصلا ما رو به هیچ نتیجه نمیرسونه. بنابراین این تغییرات رو میدیم و در این حال یکی از شریفترین تحلیلگران و روزنامه‌نگاران کشور که دعوت ما رو با شورت نوتیس دقیقه 90 پذیرفتن به جمع ما پیوستند، به احترام ایشون هم من خودم از پنل حذف میکنم که ایشون بیان با شکریا برا دوست 2 نفر اینجا صحبت کنن در مورد جنگ. محمد رهبر در جمع ماست، نمیشه اینجا دعوت نکنیم. بنابراین من اجازه میخوام به احترام تک تک شما، به احترام تک تک پنلیستا و با عذرخواهی از تک تک دوستان بزرگان عطا هودشتیان، مهران براتی و تک تک دوستانی که در پنل ما بودن، از این لحظه پنل رو و اداره این پنل رو در اختیار یکی از بهترین کارشناسان، تحلیلگران، مدیر شبکه آزادی، یکی از بهترین ژورنالیست‌ها که کنفرانس بیلدینگ بلده، اجرا بلده، نه مثل من، دعوت بکنم نگین شیرآقایی بیاد و من بشینم یاد بگیرم. مرسی. مرسی واقعا. سعید جان، یه نفس عمیق باید بکشم چون خودم سورپرایزم. حدود ماه ژانویه بود، یعنی 2 ماه پیش، که مجید زمانی و من تلفنی صحبت می‌کردیم در مورد اینکه گفت یه ایده‌ای داره که میخواد کنفرانسی، کنگره‌ای راه بندازه و در اون مسیر همونطور که مجید گفت، من اونایی که با من کار کردن اینجا که کم هم استعدادشون در سالن میشناسن منو، آره بسیار رکیم و خیلی به ساختار معتقدم و معتقدم که کار باید به صورت حرفه‌ای و خیلی پایه‌ای با استانداردهای خاص پیش بره. ما خیلی چالش داشتیم و یه جایی با هم حتی حرفمون شد و دعوا کردیم. یه لحظه‌ای رسید که من فکر کردم که این کنگره شکل نمیگیره، این کنگره به هیچ جا نخواهد رسید. وقتی قبل از خود کنگره توی هفته‌های اخیر بچه‌ها رو در ژنو دیدم، داشتیم کارهای مختلف می‌کردیم، حرف زدیم با سعید، یک مشکلات دیگری پیش اومد، مثلا همین بحث عدالت انتقالی بود که حذف شد و داشتم فکر می‌کردم این کنگره تکرار بسیاری از اشتباهاتیه که جامعه ایرانی کرده و حالا که چی که بیایم حالا دور هم جمع شیم یه حرفی بزنیم. اما از دیروز در طول روز متوجه یه تغییری شدیم. ما اومدیم اینجا، من هم از کسانی بودم که معترض بودم و به درستی معترضیم به اینکه شورای هماهنگی از 30 نفر فقط 6 نفر زنه. بسیاری از پنل ها فقط 1 زن 2 زن درش حضور داره و زنها رو گذاشتیم در فقط پنل جنسیت بیان حرف بزنن. از اینکه گروه پژاک نتونست سخنرانی کنه، از اینکه خانم کار نیومدن صحبت بکنن و هزار، از اینکه مسئله جنگ مطرح نمیشه. اما هر بار این جمع منو سورپرایز کرده و هر بار خودش رو تغییر داده، فکر کرده و یک چیزی رو ساخته. برای همین میخوام ازشون تشکر کنم. کم پیش میاد واقعا. اگر قرار ایران آینده ایران دموکراتیکی باشه، از دل این در میاد و اون دموکراسی رو از اینجا داریم تمرین میکنیم. اصلا مهم نیست اینجا ایراد زیاد داره، اینجا ایراد خواهد داشت در آینده. من میدونم 100% مطمئنم که همه ما یک روزی خواهد رسید که یک ایراد جدید اینجا پیدا میکنیم. اما دقیقاً همینه مسئله ما، اینکه ما ببینیم اشتباهاتمون رو، بتونیم راجبشون حرف بزنیم، حتی اگر نتونیم تغییرشون بدیم.
عدالت انتقالی ها نتونستی تغییر بدی، اما راجبش حرف میزنیم. این یعنی دموکراسی. اون جایی ما سرکوب میشیم که اجازه این نقد رو نداشته باشیم. و میخوام ازتون خواهش کنم که یک لحظه بلند شید از جاتون. میدونم غذا خوردید، نهار خوردید، سنگینید، اما به افتخار خودتون که اینجا وایستادید، حقتون رو گرفتید، عاملیت داشتید و به افتخار برگزار کنندگان. واقعا متشکرم از اینکه همه شما هم 300 به خرج دادید، حضور داشتید، با وجود اختلاف نظرها همدیگر رو شنیدید و امیدوارم که این تکه آخر برنامه که خیلی هم براش زحمت کشیده شده در خور شأن این روزها در بیاد و بشه که همدیگر رو شنید و راهی ایجاد کرد. حالا من باید یه خورده این نوتایی که آخرین لحظه سعید برای من فرستاده رو نگاه کنم که خب من بعد از شکریه برادوست دعوت کنم و محمد رهبر که بیایید در پنل جنگ شرکت کنید. مرسی. یکی اینور، یکی اینور، شما اینور. میخوام دعوایی پیش نیاد فیزیکی. این وسط وایستادم. دقیقاً. خب من میخوام خیلی نقش میزبانی هم بازی نکنم، چون درست حرفم بوده قدیم ها، ولی الان ترجیح میدم که خودم هم بشنوم از دو طرف ماجرا، چون شخصا در جایی قرار دارم که به عنوان یک فمینیست با جنگ مخالفم و ذاتاً جنگ رو کاری اشتباه میدونم. اما در عین حال هر روز شاهد یک چیزی هستم و اون که عزیزان ما به خاطر سبعیت جمهوری اسلامی از دست میرن. از اینکه مردم ایران به هر زبانی، به هر روشی تلاش کردن که این جمهوری اسلامی رو براندازن و نشد و تنها موندن و کشته شدن. من جوابی ندارم، اصلا خودم رو در جایگاهی نمیدونم که بتونم به سوال آری جنگ یا نه جوابی بدم، چون دیگه خودم هم گمم در این لحظه. شاید یه خورده عجیب‌تر من به این فکر میکنم که شاید من اصلا نباید راجع به این نظر بدم، برم یک جای دورتری راجع به برنامه‌ریزی بلند مدت‌تر فکر کنم. اما دوست دارم بشنوم از شما دوتا. شاید اول از محمد که من افتخاری داشتم که در ایران ما با هم سردبیر من بودیم، دبیر سرویس روزنامه شرق. دقیقاً دیر میاد صدات، ولی محمد نمیاد. چه جالب. الان درست شد میکروفونه. الان میاد صدا من. آره. محمد رهبر، آره، ما از روزنامه‌های دوم خردادی که دوستان سلطنت طلب الان پادشاهی خواه الان به ما میگن اصلاح طلب، از اون زمان ما با هم همکار بودیم. هر سابقه سوء سابقه شده. من فکر میکنم که این میکروفونو یه خورده بل. آره شما به من نگاه میکنی و با من صحبت میکنی. مرسی. خب. بیا به ما بگو که در این در یه لحظه بحرانی ایستادیم، دست ما هم نبوده که جنگ خواهی کنیم، فارغ از این که ما به عنوان مردم چه میخواستیم، عملیات این حرکت از ما گرفته شده بود. اما در برهه‌ای هستیم که نگرانی‌های بسیار زیادی وجود داره. همین حالا میدونیم آمریکا در حال بردن نیروی زمینی و گرفتن تنگه هرمزه. میدونیم که اگر موفق بشه در این عملیات، اصلا ممکنه این رو بده به دست امارات متحده عربی، از دست ایران خارج بشه. از اون ور چه اتفاقات دیگری خواهد افتاد؟ میبینیم که حرف از زدن زیرساخت‌ها یا چیزهای دیگه هم پیش میاد. در این شرایط تو کجا ایستادی؟ چه میبینی و چرا؟ زیرکی را گفتن این احوال چیست؟ خندید و گفت صبر روزی، بلعجب کاری، پریشان عالمی. خیلی وضعیت پیچیده ایه. اینکه کجا ایستادیم رو هر کسی باید پیش خودش ساعتها فکر کنه که دقیقاً کجا ایستاده. من به این فکر کردم چون مجبور بودم یه جای دیگه بایستم و باید به این فکر میکردم. ببینید ما آدم‌های معمولی هستیم که دچار شرایط بسیار غیر معمولی شدیم. ما نلسون ماندلا نداریم، یا اگر در فرهنگمون داشتیم فراموشش کردیم. ما گاندی نداریم. ما عدم خشونت بینمون نهادینه نشده. بنابراین راه رو حذف هر کسی که مقابلمونه میدونیم، چه اون آدمی که روبرومون هست جمهوری اسلامی باشه،
چه مخالفمون باشه، چه سلطنت طلب باشه، چه جمهوری خواه باشه، راه حل رو حذف میدونیم. وقتی زورمون نرسه که دیگه کمک میگیم که حذفش کنیم. در چنین شرایطی خب مردم ایران با رسانه هایی که سالها فعالیت کردن دچار یک اعوجاج ذهنی و روحی شدن. مردم ایران فریب خوردن از دو جانب، یکی نوستالژی که برگردیم به یک دوره طلایی که بسیاری اون رو ندیدن، و دیگه نفرت که این نفرت سرشارمون رو یک جورهایی خالی کنیم و تمامش کنیم. راه میانبر هم میخوایم بریم. حتی نوابغی در میان ما هستند، عزیزان بزرگی، که این نبوغشون راه میانبر رو پیشنهاد میده، در حالی که در سیاست قدم‌های لرزان و ممتد هست که به جایی میرسه و ما چنین قدم‌هایی رو یاد نگرفتیم. در چنین شرایطی من خیلی عملگرایانه به جنگ نگاه میکنم. اصلا میذارم خودم رو جای همونهایی که با جنگ موافقم. عرض من این هستش که آمریکایی‌ها حمله کردن، الان 1 ماهه که جمهوری اسلامی سقوط نکرده و احتمال داره که جمهوری اسلامی مقاومت کنه که حتما مقاومت خواهد کرد. خب اگه دقیقاً و آدم‌هایی هستن که روی ایدئولوژیشون حساب نکرده بودیم، روی وضعیت آخر زمانیشون حساب نکرده بودیم، هم اپوزیسیون اونها رو نمیشناخت چنین خصلت‌هایی رو، هم آمریکایی‌ها و اسرائیلی‌ها به نظر میرسه پلن‌های اول و دومشون به هم ریخته. حمله میکنن آمریکایی‌ها، خدای نکرده داخل ایران میان و در یک باتلاق گیر میکنند که البته عاقبت با نیرویی که دارن ممکنه پیروز بشند، اما ما سرزمینی خواهیم شد که برای اولین بار در تاریخ کسی مسئولیت تصرف ما رو به عهده نمیگیره و آوارگی ما رو کسی نخواهد دید. یه همچین فاجعه‌ای در پیش هست. حتی اگر 1% چنین چیزی اتفاق بخواد بیفته، برای اون 1% باید برنامه‌ریزی کرد. من میترسم که تا 2 ماه آینده ما باید به این فکر کنیم که چطور به ایران و به قحطی ایران غذا برسونیم، چطور به کسانی که دارن در گوشه خرابه ها میمیرن دارو بفرستیم و از اونها ببینیم چطوری میشه پرستاری کرد. همین الان هم نداها و نواهاش داره میاد که این اتفاقات داره میفته. مردمی که تا چند ماه آینده به یکی از بدترین فجایع بشری ممکنه بر بخورند. خب با این حساب من چطور موافق جنگ باشم وقتی که دارم میبینم که روندش چجوریه؟ من خواب نرفتم متاسفانه. محمد قبول دارم حرف تو، اما به این نگاه کن که همین الان اگر جنگ متوقف بشه جمهوری اسلامی کشداری راه میندازه که به اندازه جنگ ممکنه مردم ایران رو با همین وضعیت روبرو کنه. ببینید یه چیزی که مردم ما گرفتند اراده ملی است. هی به اون گفتن تو نمیتونی، تو نمیتونی، تو نمیتونی و باید یکی کمکت کنه. جمهوری اسلامی همونقدر که مردم ما از جمهوری اسلامی میترسن، اونها هم 100 برابر از مردم میترسن. این حقیقتیه. تنها جنبشی که در این سالها توانست جمهوری اسلامی رو از یک خاکریز ناموسی به قول خودشون عقب برونه، جنبش زن زندگی آزادی بود. و این کار رو زنان و مردان ما کردن، زنانی که نافرمانی مدنی کردن و مردانی که از اونها پشتیبانی کردن. یه جنبش مدنی تونست این کارو بکنه. جنبش سبز سال 88 توانست ریزش ایجاد بکنه در داخل جمهوری اسلامی. هنر نیست. من اینجا یه مصاحبه دیگه هم با بعضی از دوستان کردم، میگفت یه سوال جالبی پرسیدن که بعد از جمهوری اسلامی، روز فردای بعد از جمهوری اسلامی تو چه خواهی کرد؟ من عرض کردم که با جمهوری اسلامی گفتگو میکنم. جمهوری اسلامی سقوط نمیکنه. 7-8 میلیون نفر، 10 میلیون نفر چنین افکاری دارن. میخواین همشون رو بکشین؟ نمیشه و درست نیست و مطمئن باشید این چرخه خشونت همه ما رو نابود خواهد کرد. مرسی محمد. شکریه. همین سوالی که از محمد پرسیدم رو میخوام از تو بپرسم. آره. مرسی، ممنون. منم الان سورپرایز شدم ولی یه گله‌ای هم دارم آقای دهقان. تعریفی که از دو تا عزیز کردی اصلا منو معرفی نکردی. تقصیر من. عزیزم برای شما معرفی نمی‌خوای. مرسی، ممنون، متشکرم. ببینید به نظر من جواب سوالی که میخواستم در حرفاتون بدم، خودتون اول شروع کردید به اصلاح طلب. همونجا جواب گرفتم. به خاطر اینکه ما در مورد این صحبت نمی کنیم شما موافق جنگید یا مخالف جنگید.
شما دارید دنبال یک راه حل میگردید. هیچ کسی موافق کشتار و جنگ نیست، هیچ انسان آزاده‌ای نمیتونه موافق جنگ باشه، ولی ما با در مورد راه حل داریم صحبت میکنیم. وقتی که جمهوری اسلامی رو نگاه میکنید، با همون تجربه‌ای که گفتم شما دو عزیز داشتید، با جمهوری اسلامی اصلاح طلب بودید، کار کردید، سعی کردید. به نظرم مردم همیشه دنبال حذف نبودن، مردم دنبال تغییر بودن، تغییری که از اول به رژیم فرصت دادن، رأیگیری ها شده. در همین لس آنجلس و در همین آمریکایی که من ازش اومدم چقدر صف طولانی رأیگیری بوده ایرانیای خارج از کشور که من مخالفش بودم، چون من هیچ وقت موافق این نبودم که رژیم بتونه رفرم انجام بده، ولی خب عزیزانی بودن موافق بودن، بهش فرصت دادن. تمام فرصت‌هایی که یک شخص میتونه به یک حکومت بده مردم ایران به جمهوری اسلامی دادن. حالا موضوع کردستان رو جدا میکنم که کردستان همیشه تو جنگ بوده، اصلا ما دیگه صلحی نداشتیم که در مورد جنگ صحبت کنیم، ولی این فرصت رو جمهوری اسلامی نشون داد که به هیچ عنوان قابل گذار و تصحیح و درست شدن نیست و این باعث شد که الان جامعه ایران که خیلی جالبه، به جامعه ما داریم در مورد صحبت میکنیم و به نظر من اینجا نکته خیلی مهمیه که ما در خارج از ایران با مردم داخل ایران دیدگاه متفاوتی داریم از اینکه مردم در داخل اکثرا اگه نگم ولی خب عده خیلی زیادی موافق جنگن. باید پرسید چرا؟ منی که یا اکثر دوستایی که شاید اینجا باشن مخالفن، ولی کسی که داخل ایرانه و داره لمس میکنه واقعیتو و بم تو سر اون میخوره، نه سر من و شما که نشستیم تو دنیای آزاد داریم در مورد تمرین دموکراسی صحبت میکنیم که ما تو دموکراسی داریم زندگی میکنیم. اونهایی که نه تو دنیای دموکراسی دارن زندگی میکنن نه فرصت تمرینشو داشتن، الان دارن میبینن تنها راهی که وجود داره اینه که این دشمنی که در مقابل من قرار داره و من بهش تمام فرصت‌ها رو دادم، چطور میتونم از شر این شیطان نجات پیدا کنم؟ و اونجاست که دنبال راه حل میگرده. وقتی میگم جنگ شده یک راه حل، نه انتخاب هیچ کسی نبوده. من حرفتو با یک جنبه‌ای از حرفت موافقم، اما از اون ور نگاه میکنم که همین حالا حرفم رو با این شروع کردم. ما هرمز رو از دست میدیم، ما زیرساخت‌های کشور رو میتونیم از دست بدیم، میتونیم وارد یک پروسه‌ای بشیم که 10 سال طول بکشه که اصلا کشور به مرحله که الان هست برگرده و هیچ تضمینی هم وجود نداره که خروج از این جنگ به معنی رسیدن به نقطه‌ای باشه که مردم دوباره زیر دیکتاتوری زندگی نکنن. ببینید گفتیم میتونه به اونجا برسه، احتمال داره. ما هنوز در مورد احتمالات صحبت میکنیم. خب مطمئنا جنگ وقتی شروع میشه احتمالات زیاد میشه، تغییراتی که ممکنه تحت کنترل هیچ کسی نباشه، ولی اینکه الان ما تو وضعی هستیم که هنوز هم نمیتونیم موضوعی که الان پیش اومده رو بتونیم کنترل کنیم، تأثیری روش بذاریم، این نشون شکست ماست. اعتراف کنیم این شکست جامعه مدنی ایرانه، این شکست اینه که ماهایی که در خارج از کشور بودیم نتونستیم یک موقعیتی پیش بیاریم که بتونیم اون حمایتی که با جنگ رفته جلو میتونستیم الان یه حمایتی باشه که اون حذفی که داره صورت میگیره لازم نباشه عده‌ای رو اکسکلود کنم مثل قالیباف، حالا من اسم میارم مثل قالیباف یا عراقچی، بگن اینا رو فعلا نگه داریم چون که شاید به درد ما بخورن و این باعث میشه. و این دلیلش چیه؟ دلیل این که به خاطر که چشم از خارج کلا بستن، این کشورهایی که درگیرن میگن اصلا کلا اینا رو بی خیال شید، فعلا خودشون درگیرن، در داخل با یکی ما وارد مذاکره بشیم که منافع خودمون حفظ بشه. از روز اولی هم که موقعیت آمریکا و اسرائیل ما در نظر گرفتیم همیشه بحث ما این بوده، آمریکا هدف خودشو داره، اسرائیل هدف خودشو داره، مردم ایران هدف خودشونو دارن. تو مسیری که داریم میریم این دوتا تو مسیرمان تا یک قسمتی اینا ول میکنن میرن، اون ماییم که تا آخر مسیر میریم. حالا این دوتا کشوری که اومدن این دوتا کشوری اومدن چطور میتونیم اونها رو وسیله کنیم، نه اونها ما رو وسیله کنن. اونا باید وسیله ما باشن، چون که گفتم رأی، انتخابات، رفرم همه رو امتحان کردیم. نمیتونیم به مردم بگیم بیا اسلحه دستتون بگیرید در مقابل جمهوری اسلامی وایسید که. پس من یه وسیله دیگه آوردم، اونو وسیله میکنم برای اون تغییری که میخوام. چرا میگیم باید اعتراف کنیم شکست خورده جامعه مدنی؟ چون که اون گراس روت، این کاری که تو اکسپرتش هستی، تخصص خودته، اونو هنوز انجام نداریم. این انسجام، اون تحرکی که باید میبود تو جامعه ایران، اونو نداریم. برای همینه میگیم خب الان اون احساس همه رو درک میکنم. من قبل اینکه بیام روی استیج بنگی میگفتم دبیرستانی که من درسشو خوندم، خواهرم بهم مسیج داده گفته اون دبیرستان و پیش دانشگاهی کاملا با خاک یکسان شده، خاطراتت خداحافظ. اون خاطرات منه، ولی اونی که اونجا زندگی میکنه براش خاطره دبیرستان من مهم نیست. براش اون زندگی که اگر جنگ نکشتش، فقر خواهدش کشت.
اگر جنگ نکشتش، بیماری، بی کسی، همه چی این مردم رو داره نابود میکنه. من فقط از صدای من میاد. من فقط خواهش میکنم 5 دقیقه به من تایمر بدید. میخوام یک کار دموکراتیک بکنیم. اگر میتونید زیر 30 ثانیه یک سوال بپرسید، یک نفر که میخواد پرو جنگ باشه و یک نفر که علیه جنگ. اونایی که اونی که طرفدار جنگه یک سوال بپرسه. زیر 30 ثانیه. پشت شما. میکروفون. مرسی. آره وریا جان صدای خودت. همش سعی می‌کنم توی سوال جمع بکنم. ببینید یا شما نتیجه گرایانه دارید میگید جنگ بده، من اسکپتیکم، نمیدانم که نتیجه، چون نتیجه رو نمیدونم اینو میگم، یا اینکه فضیلت گرایانه است یا وظیفه گرایانه است. یکی از این سه مدل احتمالا. یا کسی ممکنه که وظیفه ماست کنار ظلم نایستیم، در مقابل ظلم بجنگیم، حالا مهم نیست چه هزینه‌ای میدیم. ولی اگه شما نتیجه گرایانه دارید میرید، آیا نتیجه رو در آینده مطمئنید یا اینکه یک مدل دارید؟ در این حالت اون موقع کسی که او هم مدلی دارد که نتیجه میتونه بهتر باشه، میتونه جلوی کشتار جمهوری اسلامی رو بگیره، میتونه جلوی درد و رنج بیشتری رو بگیره، اون موقع دو تا مدل، دو نفر قانع شدن دیگه. هیچ کس به اون یکی نمیتونه بگه مدل من درسته، چون ابزاری نداریم، مگر اینکه شما وظیفه گرایانه برید بگید آقا شرط وظیفه اخلاقی ماست که با هر جنگی مبارزه بکنیم. و تهش هم این، آیا یک حدی وجود داره از کشتار؟ یعنی مثلا اگر 40,000 نفر میشد 400,000 نفر، آیا اوکی بود؟ اگر 400,000 نفر میشد 4 میلیون چی؟ اگر میشد 40 میلیون، فرض کنیم جمهوری اسلامی 40 میلیون رو میکشت، آیا اون موقع اوکی بود؟ یا اینکه یه حدی وجود نداره، مثلا 10 نفر هم میکشت با 40 میلیون فرقی نمیکنه؟ آره اون میکروفونو اون آقا ببخشید بذار به یه خانم از این ور. این خانمی که مرسی. فقط لطفاً خیلی کوتاه بگید چون وقت پنل بعدی گرفته نشه. مرسی. از اول این 2 روز من منتظر بودم که از مخاطبینی که دعوت کردین هم سوال بپرسین. مرسی که پرسیدین. من آسیب دیده جنگ هستم، هم تمام زندگیمون رو در جنگ عراق در منطقه ایلام از دست دادیم، هم برادرم توی جبهه کشته شده، جان باخته جنگ، برادر 19 ساله من. بنابراین نکبت جنگ رو درک میکنم، کاملا نکبت جنگ رو میفهمم. و وقتی همسر سوئدی من از جنگ اوکراین و روسیه و ورود سوئد به ناتو طرفداری میکرد، بهش میگفتم تو جنگ رو نمیفهمی. من برای تو میگم که جنگ با روح و روان انسان ها چه میکنه. جنگ فقط کشته شده های اون چند روزه نیستن، جنگ فقط اون بمباران ها نیستن، جنگ فقط تخریب نیست، جنگ تراماهاییه که دوچار میکنه انسان ها رو تا نسل ها. سوال من، کسایی که به من جواب میدن که ما همه راه ها رو رفتیم، این همه راه ها واقعا فقط همین تظاهرات ها و کنگره ها بود؟ عالی. مرسی. کاش فرصت داشتیم بیشتر بگیم. من واقعا متاسفم که صدای من میاد؟ نه. آره الان میاد. من واقعا متاسفم، خیلی دلم میخواست بحث رو باز کنیم. اگر بشه من از عطا و مهران عزیز بعداً خواهش میکنم، آره هادی اینجا نشسته هستن، من شرمندم. 1 دقیقه و 30 ثانیه مونده، میشه که به نفری 1 دقیقه وقت بدم و شما جواب بدین به این سوال ها؟ زیاده. اوکی بریم. بعد من سعی میکنم زمان پیدا کنم که از سالن دوباره سوال بگیریم. بله حتما از اون سیستم استفاده کنین. من سعی میکنم از روی اون سیستم سوالا رو بخونم، این کارم میشه، ولی از تو سالن هم خواهم گرفت. اگر همینجا میبینید، اگر اجازه بدین 1 دقیقه اون تایمرم اونجاست. محمد. خب من خیلی سریع خدمتتون عرض بکنم. ببینید همین الان اگر ساعت چند، ساعت 1:03، همین الان اگه جنگ تمام بشه چی آید ما شده؟ یه خامنه‌ای پیر رفته، یه خامنه‌ای جوان اومده، با کوشش اسرائیل لایروبی در حکومت صورت گرفته، بالایی‌ها رفتن، تندترش اومده و یه حکومتی داریم که متمرکزتر شده و مردمی داریم که ناامیدتر شدن. الان اگر جنگ تموم بشه همین رو داریم.
این از این. ممکنه باز هم که ادامه پیدا بکنه از این بدترش رو داشته باشیم، چون جمهوری اسلامی ممکنه سقوط نکنه. نکته بعدی اینه که دوستان یه حرفایی میزنن که ما نیازمند علم غیب هستیم، متاسفانه من ندارم. و دیگر این که من فقط یه توصیه میکنم به همه اونهایی که به جنگ فکر میکنن، همونقدر که به منافع شخصی خودمون فکر میکنیم به منافع عمومی هم فکر کنیم. حساب بکنید که من مثلا یه منزلی دارم که این منزل رو شریکم با چند نفر دیگه، دعوامون میشه تو این منزل، میزنیم کل این منزل رو پایین میاریم، اگه نفر دیگه هم بیرون خواهش میکنیم که بیاد تو با ما همراهی بکنه در نابود کردن این خونه و منزل. اینو توجه بکنید که ما یه تو کارهای شخصی خودمونم اینقدر رادیکال عمل میکنیم، اجازه بدیم در عموم اینطور نباشه. عالی. من از آخرین حرف شروع میکنم. یه منزل داریم از این نفر. صدا. مرسی. صدا میاد؟ منزل داریم از این نفر دیگه میخوایم بیاد کمک کنه. کسی که تو منزل و میخواد تمام منزل رو ویران کنه اون رو از بین ببریم که منزل خراب نشه. این یه موضوعی که ما داریم در مورد صحبت میکنیم. مرسی از هر دو طرف و میدونم وریا سوالت خیلی عمقی تر بود. یه زمان امیدوارم که بعد بتونین بحث جدا کنیم. من الان سعید پیغام داد که ما 2 تا پنل سخنرانی هم داریم و من اونا رو هم فراموش کردم. اجازه بدین برمیگردم حتما به سالن، اما میخوام دعوت کنم از محمد اولیایی فرد وکیل زندانی و در حقیقت از اعضای هیئت مدیره گروه یک کلمه، گروه حقوقدانان یک کلمه که بیاد اینجا برای ما. آره محمد جان اگر که هستی از پشت سالن. آره محمد اولیایی فرد رو تشویق کنید و من سعی میکنم که در ادامه بحث رو با هم شما رو بیارم داخل سالن. دیگه تقصیر شما شد سعید جان، من دارم همینجوری. مرسی. من صحبتم با یک خاطره خیلی کوچیکی شروع میکنم. یک بازپرس امنیتی بود به نام بیگی، مهدی گلو باید بشناستش یا کسی که تو موقع پرونده داشتن. یه روز که رفته بودم دنبال کار موکلین گفتش که اولیایی من حتم دارم این کیف وکالت تو رو که الان باز بکنیم پر از پرونده این ضد انقلابا از هر مدله. ما آخر نفهمیدیم عقیده تو چیه، هر جوری خط تو خواستیم بزنیم دیدیم که کموله گرفتی، نمیدونم جیش العدل گرفتی، نمیدونم مجاهدین خلق گرفتی، چپیا رو گرفتی، اصلاح طلبا رو گرفتی، ملی مذهبی ها، جبهه ملی، همه مدل وکالت کردی. یا تو خیلی آدم زرنگی هستی که نذاشتی ما خط و ربط تو بفهمیم، یا خیلی ساده‌ای. این روشی بود که همه ما وکلای حقوق بشری داشتیم. خیلی موارد ما مخالف عقیده موکلینمون بودیم، اما ما میرفتیم که احقاق حق بکنیم. این چیزی بود که بزرگان ما، خانم کار و پیشکسوتان به ما یاد دادن. موکل خب جزو مثلا گروه هایی بودنش که خیلی درگیری داشتن، درگیری حتی مسلحانه، ولی من میرفتم وکالت میکردم چون معتقد بودم هر متهم یک حقی داره و این حقش دست کم اینه که در دادگاه وکیل داشته باشه و حرفش زده بشه. این الگو رو اگر ما بتونیم بیاریم در عرصه سیاست، اون موقع میتونیم یه گام به جلو برداریم. در واقع این الگوی کوچیک بشه یک الگوی بزرگ. همه ما دموکراسی رو دوست داریم، دموکراسی خواه هستیم، اما مشکل سر این هستش که باید دموکراسی سازی رو تقویت بکنیم و شاخصه ها رو پیدا بکنیم برای دموکراسی سازی. آفتی که الان از خارج از کشور متأسفانه داخل کشور هم سرایت کرده و برگشتیم به آفتی که چندین سال یا قرن حتی شاید باشه، بحث زنده باد و مرده باده. ما باید برگردیم به شعار زنده باد مخالف من. این به این معنی نیستش که از عقایدمون بگذریم،
این به این معنی هستش که در واقع به مخالف عقیدمون اجازه بدیم حرف بزنه، حرفشو بشنویم، تریبون بهش بدیم. مثلا پژاک هم بیاد پشت این تریبون حرف بزنه، همونجوری که من موکل پژاک هم داشتم، جندالله هم داشتم، اصلاح طلب هم داشتم. از همین فضا در واقع شروع میشه. ما در شبکه وکلای یک کلمه تحت مدیریت آقای سعید دهقان و با حمایت کمپین حقوق بشر تحت مدیریت آقای هادی قائمی 3 تا پروژه انجام دادیم. یکی یک فیلم مستندی بود به نام دادگاه تاریخ که ما شرطمون این بود که یک قاضی جنایتکاری رو گرفته بودن، حکومت هم رفته، این قاضی رو که 1000 تا حکم اعدام صادر کرده رو نشوندن پای میز محکمه و یک وکیل قدر و یک داستان قدر هم افتاده به جونش. ما شرطمون برای مستند این مستند شرطمون این بود که اون قاضی بتونه دفاع کامل بکنه، یعنی نه یا سرشو بندازه پایین بگه العفو آقا ببخشید من فلان، نه، توافق کردیم دیالوگی بهش بدیم که نقش قاضی رو که انتخاب کرد که متاسفانه نقش قاضی جنایتکارم بنده به عهده گرفتم به زور و اجبار آقای دهقان. شرطم این بود که دیالوگ به من بدید که من دقیقا از زبان صلواتی صحبت کنم تا این آزادی رو در دادگاه داشته باشم و همینم شد. به زودی هم شاید اکرام بشه ببینید. یا در پروژه قانون ایران فردا ما در یک مجموعه وکلا که 7-8 نفر بودیم که خانم سرکار خانم کارم تا مدت‌ها بر کار ما نظارت داشتن، واسه افتخاری همکاریشون داشتیم. مثلا آمدیم پروژه قانون ایران فردا این بود که ما بتونیم فردای روز جمهوری اسلامی حرفی برای گفتن داشته باشیم، پیشنویسی برای ایران فردا داشته باشیم. همه احزاب و گروه ها رفته بودن سراغ قانون اساسی، این امکان پذیر نبود چون قانون اساسی مربوط میشه به روز قدرت، هر کی قدرت دستش افتاد قانون اساسی طبق میل خودش می‌نویسه. اما قانون مدنی اینطوری نیست، قانون مجازات اینطوری نیست، در حالی که قانون اساسی از طریق قانون مدنی و مجازات میتونه رشد بکنه. ما برای آمادگی جهت قانون اساسی سوم نیاز به اصلاح قوانین داشتیم و وقتم خیلی کم داشتیم. 1 سال اخیر شبانه روز کار کردیم، به طور مثال قانون ارث رو به 40 ماده تبدیل کردیم. من بعید میدونم اگر همینجا ما قانون ارث رو مطرح میکردیم 99% میپذیرفتن و شاید 1% مخالفت، یعنی کف اون چه که همه میخوان. ارث خواهر و برادر یکی باشه، زن و شوهر یکی باشه، پدر و مادر یکی باشه، فرزند خوانده ارث ببره، فرزند حاصل از رابطه خارجی از ازدواج رسمی ارث ببره. کسی مخالف اینی؟ یعنی از همین جا ما تو این پروژه هایی که شاید قانونی به نظر برسه فقط قانونه اومدیم شاخصه های دموکراسی سازی رو پیاده کردیم. یا دموکراسی دیجیتال که خب لیدرشون اونجا نیستن که بخوام توضیح بدم، خانم نازیه صادقی. بنابراین پیشنهاد من این هستش که یعنی پیشنهاد من به همراه سایر همکاران ما در شبکه وکلای یک کلمه، این کنگره باید تبدیل بشه به پارلمان مخالفین. شبکه وکلای یک کلمه پیشنهاد میده که این کنگره یک کمیته حقوقی داشته باشه که ظرف مدت 6 ماه 1 سال سازوکار یک پارلمان در سایه رو فراهم بکنه، پارلمانی که همه بتونن بیان حرف بزنن، حتی پژاک. خیلی متشکرم محمد جان. میدونم که وقت زیادی نداریم، میخوام تشکر کنم یک بار دیگه از محمد رهبر. آره
متشکرم. محمد رهبر که روزنامه‌نگار هست همراه ما بود و همینطور شکریه بارکزی. ولی شکریه میخوام برا دوست، من ببخشید شکریه برا دوست برادوست. مرسی. سوال دارین؟ بذار پنل شروع کنیم. بذاریم پنل بعدی رو فرزانه جان، بذاریم پنل بعدی رو شروع کنیم که وقت عزیزانی که قرار بود بعد در پایان من تمام تلاشم رو میکنم که وقتی بذارم برای سوال جواب بیشتر. محمد جان من ممنونم از حضوری که داشتی. میخوام دعوت کنم از دوستان پنل بعدی که بله لطفا. عالی. محمد هیچ وقت اخراج نکرده بودم نشسته. الان من به اخراج عادت دارم. آره دیگه اخراج بهش میگیم استعفا. میخوام دعوت کنم از عزیزان ما، در حقیقت از مهران براتی عزیز، استاد دانشگاه و پژوهشگر عزیز که در روابط سیاست خارجی بسیار هم فعال هستند تشریف بیارن. همینطور از عطا هودشتیان استاد دانشگاه و نویسنده. ممنون میشم که روی سن به ما بپیوندین. هادی قائمی عزیز، مدیر کمپین حقوق بشر ایران که سالیان درازی برای بحث دیپلماسی و حضور حقوق بشر ایران در عرصه‌های دیپلماتیک تلاش کرده و زحمت کشیده. من هم قرار بود در اینجا در حقیقت از دید بله تشویقشون کنید. مهران عزیز، من برای شما من هم قرار بود البته اینجا از دید آزادی نتورک و کارهایی که ما تو عرصه دیپلماسی بین الملل داریم برای ایران انجام میدیم حرف بزنیم. فکر میکنم اگر اجازه بدیم 5 دقیقه آخرش من حرف بزنم، ولی قبلش بیشتر بشنوم از دیگران و ببینیم که برگردیم به حرف قبلیمون، یعنی بحث عاملیت مردم و دیپلماسی. من میخوام از شما شروع کنم عطای عزیز که شنیدیم در یک جنگی هستیم در شرایطی که عاملیت به طور مشخص از مردم ایران در این لحظه از زمان گرفته شده. حتی میشنویم میگن بیاین توی خیابون تظاهرات انجام بدین. در شرایط جنگی چه تظاهراتی میشه انجام داد؟ سوال اینه که توی این بره از زمان چون این بحث عاملیت رو کجا میبینی و فکر میکنی اصلا وجود خارجی داره یا میشه راجبش حرف زد؟ صدا میاد؟ نه نمیاد. چه بکنیم؟ یه ثانیه‌ای بعد حرف بزنیم. کمی؟ خب شد. نه نمیبینم. حقیقتش اگر این پرسش برخی از ما رو آشفته میکنه، نگران میکنه که عملیات رو الان من در خیابان نمیبینم، ولی مردم به طور کلی به طور تاریخی عملیات دارن. ما هیچ تغییری رو در یک جامعه نمیتونیم متصور بشیم بدون اینکه قائل بشیم که در واقعیت کلام تغییر اصلی از پایین، از جامعه، از خیابان، از مردم و از اراده مردمی میاد. ولی در واقعیت کلام لحظاتی هست، ادواری هست که مردم نمیتونن تو خیابان بیان. آن کسانی که گفتن در شرایط جنگی مردم در خیابان آمدن، نه درایت سیاسی، نه دانش سیاسی نداشتن. در واقع امروز روز در واقع مسئله عاملیت هم دو کلام بگم، یه مقدار مورد سوء تفاهم هم قرار گرفته. عاملیت بخوایم یک کمی نگاه نافذتری نسبت بهش داشته باشیم، از عامل میاد دیگه. عامل در واقع بیشتر اون سوژه است. ما نسبت به هر کاری که یک اقدام هست میگیم عملیات. من عملیات دارم صحبت کنم، عملیات دارم صحبت نکنم. این نیست. در واقع نوعی از عملیات هست. بیشتر آنچه که ما تصور میکنیم نسبت به مسئله عملیات واکنش، نه کنش. اون چی که ما تصور باید بکنیم، یعنی اون درست تصویر درست از عملیات در واقع کنشه. جنبش‌های اعتراضی در ایران وجود داشتند. امروز هم به هر حال نگاه بکنیم متفکرین ارجنده‌ای راجع به مسئله جنبش‌های اجتماعی صحبت کردن. آصف بیات صحبت کرده که من در نگاه بهش به خاطر اینکه جنبش‌های اجتماعی رو در واقع یک حرکت آهسته‌ای می‌بینه که میتونه اثرگذار باشه. پژوهش ارزنده‌ای راجع به جنبش بهار عربی در مصر و جای دیگه انجام داده، به دست داده. ولی این جنبش آهسته که میتونه تغییرات صورت بده در جاهای دیگه در جوامع دموکراتیک مؤثرن. مثلا جیل زردها در فرانسه یا مثلا جاهای دیگه.
ولی در مورد ایران که جامعه بسته است، یک جنبش خود به خودی اون عاملیت واقعی تغییر دهنده رو نمیتونه داشته باشه اونقدر را، مگر اینکه این با یک جریان سیاسی به اصطلاح پیوند بخوره. به عبارت دیگه جنبش هایی که ما مشاهده میکنیم بیشتر جنبش های مدنی، اجتماعی، مطالباتی، اقتصادی، اعتراضی هستند که بیشتر در مجموع واکنشی هستند، برای اینکه به کنش بدل بشن و مؤثر بشن. چون زمانی که از عاملیت صحبت میکنیم، این مثل یک سوژه است که در فضا شکاف وارد میکنه. عمل در واقعیت یا در ابژه در واقع مؤثره، میتونه ابژه خودش رو، موضوع خودش رو مورد تغییر قرار بده. موضوع جنبش سیاسی تغییر در قدرت سیاسیه، کسب قدرت سیاسی، تسخیر قدرت سیاسی. برای این کار یک جنبش معمولی مدنی یا یک جنبش اعتراضی لازمه، بدون اون که هیچ کاری نمیتونیم بکنیم، اما کافی نیست. یعنی اینکه میبایست که یک دستگاهی، ساختاری که از اون من همواره حالا تو این به اصطلاح مراتب دیگه‌ای به عنوان ساختار جانشینی نام بردم، به منظور اینکه یک جنبش بتونه به تسخیر، به مرحله تسخیر قدرت برسه، لازمه که پیوند بخوره به جنبش مردمی. نکته جالبی رو مطرح می‌کنی عطای عزیز، ولی فکر می‌کنم یه اختلاف نظری بین اون چیزی که تو عاملیت حتی در همین گفتگوی قبلی تعریف کردی با اون چیزی که عطا داره تعریف می‌کنه وجود داره. تو داری می‌بینی شکریا که ما الان حتی بریم روی دولت‌های خارجی که طرفین جنگ هستن بخوایم تأثیر بگذاریم. چطور داری تعریف می‌کنی عملیات رو؟ اون اگه ما در مورد خب بحثی که من انجام میدم در مورد امنیت ملی وقتی تبدیل میشه به امنیت شهروندی و امنیت شهروندی تأثیر میذاره روی امنیت بین‌الملل. وقتی مثلا مشکلی که من همیشه میبینم توی این بحث این 2 روزم که هستیم، ما در مورد تکثر و در مورد پلورالیسم ایران زیاد صحبت کردیم، ولی ریشه ما یه مشکلیه که هنوز در موردش صحبت نکردیم. چیزی که من میخوام در مورد صحبت کنم همون موضوع امنیتی کردن موضوعات و خاص جامعه ایران، مطالبات داخل جامعه رو امنیتی کردیم. حالا این امنیتی کردن موضوعات چجوری به وجود میاد؟ این تاریخ داره. تاریخش اگه برگردم به نمونه تاریخیش، نمونهش تو سال 1931 میشه 1310 شمسی، زمانی که رضا شاه یک قانونی گذاشت به عنوان قانون جرایم و جرایم علیه امنیت ملی و استقلال کشور. یکی از اون جرایم چی بود؟ تو ماده 1 این قانون میگه اگر بیاد هر کسی عضو هر جریان سیاسی یا فکر سیاسی باشه که علیه ساختار حکومت فعالیتی انجام بده، این جرمه و جرمش به حکمش به 10 سال تا 3 سال تا 10 سال. این حکم اینه که تو مخالف باشی با سیستم ساختار سیاسی. اونجا ریشه گذاشته شد و اون پایه این که هر وقت تو بخوای مخالف یک ساختار سیاسی در ایران باشی، میشی علیه امنیت ملی. یعنی امنیت در دوره رضا شاه اینجوری تعریف شد. رسیدیم به دوران جمهوری اسلامی، در ریتوریک یا وقتی ما در مورد موضوع امنیتی کردن موضوع صحبت میکنیم، ما در مورد دیسکورس ها صحبت میکنیم. وقتی که خمینی به قدرت رسید، چون که ما عبور کردیم از یک رژیم به رژیم دیگه و ریشه اون امنیتی کردن و اون امنیت ملی رو ما تغییر ندادیم و هیچ چالنجی، هیچ چالشی برای این ریشه، این مفهوم به وجود نیومد. در نتیجه 57 صورت گرفت، خمینی اومد دقیقاً یک موضوع دیگر رو با یک گفتمان جدید امنیتی کردن، گفت هر کی علیه جمهوری اسلامی باشه، دشمن نظام باشه، دشمن امنیت ملیه. بعد نتیجه چی شد؟ گفتیم خب انقلاب دزدیده شد. کسی اومد اون تلاشی که مردم کردن برای دولت دموکراتیک در ایران به قدرت برسه در 57 شد یک انقلاب دزدیده شده و پایه یک حکومت دیکتاتوری بدتر از دیکتاتوری قبل خودش. حالا چرا من میگم این ریشه رو باید در نظر بگیریم؟ اون ریشه باید تغییر کنه، اون گفتمان باید تغییر کنه. و اون گفتمان چجوری تغییر پیدا میکنه؟ به علیه اون امنیتی کردن. چه موضوعی چه زمانی امنیتی میشه؟ وقتی که دولت ضعیفه و چون که ضعیفه نمیتونه اون موضوع از نظر سیاست عادی بخواد حلش کنه، میبره تو قالب امنیتی. و چون که دیگه قالب امنیتی گرفته این موضوع به خودش، هر حرفی در مورد این موضوع چون که توان حلشو نداره میشه موضوع امنیتی و شما مجرمید و شدیدترین عواقب جنایی رو در انتظار باید داشته باشید. حالا وقتی که میگیم دولت ضعیفه، دولت چه موقعی ضعیفه؟ دولت وقتی ضعیفه که انسجام داخلی نداره، مشروعیت داخلی نداره و چالش به وجود میاد برای دولت.
وصلش میکنه به سوالت. حالا وقتی که من میگم خب باید اونو به چالش بکشونیم و اون قضیه شهروندی، وقتی که من دیروز در مورد تکثر و این موضوعات حرف میزنیم، دیدید هممون صحبت کردیم در مورد موضوعات کردها، عربها، بلوچها، ایرانیها، فارسا. ایران هم تجزیه نشد، ولی چرا این موضوع تنوع ما، تنوع جامعه ما امنیتی نیست؟ موضوع چجوری باهاش مدارا کردن و حلش کردن موضوع امنیتیه. سیاستی که دولت داره اجرا میکنه امنیتیه. حالا اون امنیتی که من میگم باید به شهروند برگرده، اون راههای خودشو داره که ما چجوری میتونیم از ریشه تغییرش بدیم که لازم نیست الان هم اگه جمهوری اسلامی تغییر کنه یکی دیگه به قدرت برسه، همون چرخه باطل، همون دوباره امنیتی کردن، دوباره موضوعات تجزیه طلبی، دوباره موضوعات جنگ داخلی، دوباره تو باید سرکوب بشی تا اون حرف بزنه. چرا؟ چون که همش ساختاره که امنیت رو تعریف کرده در جغرافیای ایران. وقتی که میگم این امنیت شهروندی رو باید وصل میشه به امنیت بین الملل، چون که اون شهروند دیگه تأثیرش تنها در سیاست داخلی نیست، اون شهروند تأثیرش در امنیت منطقه‌ای و امنیت بین المللیه. نمونه ایران وقتی که ما در مورد شهروند ایرانی صحبت میکنیم، وقتی میگیم امنیتش چه امنیتی داره؟ امنیت اقتصادی، امنیت بهداشتی، امنیت سیاسی. و اون امنیت شما در نظر بگیرید. نمونه کوچیکشو میارم، امنیت بهداشت که تخصص منم نیست، دکترا زیاد در اینجا. امنیت بهداشتی شما یه ویروسی میاد تو ایران، ولی چون که حکومت ضعیفه، ناقصه، نمیتونه این رو کاملا کنترل کنه، اون ویروس چون که کنترل نمیشه میاد تمام منطقه خاورمیانه رو میگیره و میشه یک معضل جهانی. امنیت اقتصادی وقتی که شما مهاجرات رو در نظر میگیری، مهاجرا که میرن بیرون، ما مشکل مهاجرای خارج از ایران رو داریم، اینجاست که امنیت شهروندی که ما 7 امنیت داریم، هر یک از این امنیت‌های شهروندی در داخل ایران تبدیل میشه به امنیت‌های بین‌المللی، چون که کشورهای خارجی هم این رو امنیتشون تأثیر میذاره. موضوع خیلی آشکارا و خیلی دقیق امنیت‌های منطقه‌ای رو بگم، وقتی ما در مورد موضوعات ایران صحبت می‌کنیم، چون که ایران یک جغرافیای امپراتوریت، سقوط نکرده، تبدیل شده به دولت ملت، اونم ناقص. در ایران کرد عرب هست، عرب در ایران هم هست، در کشورهای خاورمیانه هم هستن. پس اون تین اتنی گروه‌های که به هم وابسته‌اند باعث میشه کشورهای منطقه هم از اون لحاظ احساس خطر بکنن و اون امنیت منطقه‌ای هم تشکیل میشه. چرا؟ چون که یک عرب در داخل ایران امنیت سیاسی نداره، پس اونجا کشورهای عربی منطقه هم تحت تاثیر قرار میگیرن. یا یک آذری، یک ترک در آذربایجان حق نداره، در کشور آذربایجان در ترکیه هم تاثیر قرار میگیره. یعنی برای همین هم وصله. خیلی عالی بود. فقط من چون از اون مودریتورهای سختگیر هستم که میخوام به زمان هم پایبند باشم و بعد به اتاق هم فرصت بدم که سوال بپرسه، میخوام بحث رو برگردونم به مهران براتی عزیز. و ما قبل از این که اصلا این پنل شکل بگیره داشتیم صحبت میکردیم و شما یه حرفی داری راجع به اپوزیسیون، حرفایی که عطا زد به ویژه، فکر میکنم در قالب این چیزی جا میگیره که شما چطور اصلا اپوزیسیون رو میبینی و طبقه بندی میکنی در این حالتی که همه این مسائلی که شکریه هم میگه درش برقراره. یعنی ما یک جامعه بسیار واژه فارسی شادم رفت، جامعه بسیار از هم گسسته‌ای داریم که مسئله امنیت داره حتی از این جنبه که بتونه اپوزیسیون شکل بگیره آسیب میزنه. و در این فضا در این حال ما از اپوزیسیون انتظار داریم که تمام دنیا رو هم کن فیکون بکنه و همه آرزوها و آمال ایرانی ها رو برآورده کنه. خب عاملیت شهروندان در لباس اپوزیسیون رو به عنوان بدیل قدرت بفهمه. اپوزیسیون بودن در هر نظم سیاسیش معنیش این هست که من دولت بهتر هستم، دولت موجود باید برود، من به عنوان دولت بهتر باید جانشین اون بشم. این معنی اپوزیسیون سیاسی است در هر کشوری. این اپوزیسیون منتها شرایطی داره، باید در کشوری که اپوزیسیون اونجا هست یه جایگاه قابل ملاحظه‌ای داشته باشه. این اپوزیسیون باید خواست این رو داشته باشه که در مجامع بین المللی به رسمیت شناخته بشه. حالا در شکل قانونیش دژور به این شکل که نهادهای بین المللی عضویت این موجود اپوزیسیون رو به رسمیت بشناسه، عضو بشن در این نهایت.
یا در فکر دو فاکته خودش این هست که دولت‌های خارجی مذاکرات رسمی رو با این اپوزیسیون آغاز کنن به عنوان نهادی که میخواد و ادعای این رو داره که جانشون قدرت موجود بشه. خب این یک کیفیت دیگری برای ما به وجود میاره، به ویژه در رابطه با وضع موجود. وضع موجود چیه؟ ما در این شرایط جنگی که داریم قاعدتاً باید اون اپوزیسیونی که مورد نظر ماست، اون اپوزیسیونی که باید در قاعدتاً از دل این کنفرانس بیرون می اومد و بیرون بیاد، این هست که باید غیر مستقیم سر میز مذاکره چگونگی پایان جنگ نشسته باشه. باید تعیین کنه شرایط پایان جنگ رو با وجود خودش. حالا یه معنیش این هست که فشار بین‌المللی تکمیل میشه با فشار اپوزیسیون و مردم در این جهت که رفراندومی انجام بگیره، یا این در این حد انجام میگیره که انتخابات آزادی به شکلی انجام بگیره، یا در این شکل انجام میگیره که اپوزیسیون اصرار داشته باشه که حاکمیت موجود بره و در یک ترکیب ائتلاف ملی جدید نوع دیگری حضور سیاسی جامعه دیده بشه. این اون وظیفه و کار اپوزیسیونه. اپوزیسیونی که این کیفیت رو نداشته باشه معترض اخلاقی است، دیگه اپوزیسیون نیست. بنابراین ما میتونیم بگیم فعلا ما در جامعه ایران با اپوزیسیونی با این کیفیتی که من عرض کردم روبرو نیستیم. هستن سازمان‌های شبیه سازمان مجاهدین خلق یا شورای ملی مقاومت که این ادعا رو دارن که خب چگونگی پذیرفته شدنش رو شما بهتر میدونید یا نمیدونید. در صورت ما الان راهی رو که میخوایم به عنوان عاملیت پیدا کردن شهروندان در هیبت و موجودیت اپوزیسیون پیدا بکنیم، این راه هنوز پیدا نکردیم. آغازی است در کار ما. نمونه‌های گوناگون، شرط‌های چگونگی‌های اولیه وجود داره. من یه نمونهش رو عرض می‌کنم فقط که برسیم به بحث. اون نمونه چی هست؟ نمونه این هست که بدون اینکه اپوزیسیون فعلا موجودیت رسمی داشته باشه، اون کاری رو که آمریکا در شورای امنیت کرد. در شورای امنیت خانم مسیح علی نژاد و آقای باطبی رو آوردن در جلسه شورای امنیت به عنوان کارشناس. این از چه بود؟ یک فرمولی ما در روابط بین‌الملل پیدا کردیم به عنوان فرمول آریا. آریا به معنی این هست نماینده سابق ونزوئلا در شورای امنیت کسی بود به نام دیگو آریا. ایشون اون زمان جنگ یوگسلاوی و کشتار مسلمان‌ها که شروع کرده بود میخواست کسانی رو به عنوان کارشناس بیاره شورای امنیت دعوت بشه. همچین چیزی در نظامنامه شورای امنیت وجود نداشت. این رو اختراع کردن. اعضای شورای امنیت میتونن از کسانی به عنوان کارشناس دعوت کنن در جلسه شورای امنیت. اعضای شورای امنیت میتونن همه شرکت بکنن یا نکنن، ولی آزاده برای همه اعضای سازمان ملل برای شرکت کردن در یه همچین نهاد کارشناسی. خب اون امکان رو برای ما هم هست. یعنی میتونست این جمع از دل این کنگره یک مجموعی به عنوان آدرس بیرون بیاد که ما این امکانات رو روابطی داریم با افرادی که در سازمان ملل به عنوان اعضای دائمی و یا اعضای به اصطلاح دوره سازمان ملل ارتباطاتی میتونیم همچین دعوتی رو دنبالش بریم و اعضای اپوزیسیون شکلی از به اصطلاح وجود رسمیشون در نهادهای بین‌المللی دیده بشه. مرسی ازت مهران. من میخوام بحث رو یه خورده پیش ببرم، برای اینکه هدف ما اصلا از این پنل این بود که بیایم ببینیم چطور میشه عملیات مردم رو به جایی رسون که بتونه اثرگذاری داشته باشه در فضای بین المللی. شاید این چون در این بره از زمان ما در فضایی هستیم که شوخی برداشت نیست، تعارف هم با هم نداریم. تصمیم داره در جای دیگه در میز قدرت دیگری گرفته میشه که اپوزیسیون ما درش نقشی نداره و همینطور که مهران عزیز گفت شاید تنها راه اینه که ما بریم سر اون میز بنشینیم. اما اینکه چطور ما رو به رسمیت بشناسن سر اون میز، فکر میکنم که سوال اصلیه که هادی، حالا ما اونور در اعضای نتورک خیلی تلاش میکنیم ولی من تلاش‌های تو رو هم در نیویورک دنبال میکنم. واقعا امکان این وجود داره که انقدر قدرت داشته باشیم که بریم بگیم
ما هستیم. ما میدونیم آقای پهلوی چطور اون رو ساخته، شاید با یه جریان دیگه، ولی حتی اون هم هنوز این قدرت رو نداره. بله، ممنون نگین جان. در جواب به سوال شما من میخوام به 5 نکته خیلی مختصر از دیدگاه هایی که در سطح بین المللی در این 2-3 سال اخیر دیدم اشاره کنم که تا جواب هایی برای این داره. و جامعه بین المللی، نکته اول این هست که از زمان جنبش عظیم ژینا مهسا که جداً جهان رو در بهت با بهت خودش برد و دید که مردم ایران، جوانان ایران، زنان ایران چه میخواهند، من یک چرخش کامل دیدم در دولت‌ها، وزارت خارجه ها، سطح سازمان ملل، رسانه ها، متخصصین امور خارجه که تقریبا اکثریت به این نتیجه رسیدند که بله، خواسته اکثریت مردم ایران عبور، تغییر، گذار یا براندازی جمهوری اسلامی هست. یعنی جمهوری اسلامی دیگه نماینده مردم ایران جدا شناخته نشد. اقلا این مفهوم براشون جا افتاد که تا اون موقع فکر نمی کنم خیلی هاشون این رو قبول داشتن. بفرمایید. بعدا سر این بحث کرد، ولی ما هنوز نداریم که اینا به رسمیت نشناسن. هنوز سفارتخانه های اپوزیسیون من صحبت نمی کنم، فقط میگم جهان در یک چرخشی کرد و قبول کرد که جمهوری اسلامی رژیم مشروعی برای مردمش نیست و با زور و سلطه و سرکوب داره خودش رو پیش میبره. این جداً جنبش ژینا مهسا نقش فوق‌العاده‌ای در بروز این مفهوم برای دنیای بین الملل به وجود داد. ولی این موجب نکته دوم شد که چالشی هست که همه ما با اون روبرو هستیم و در خارج کشور همه ما که با هر کسی که درباره ایران سوال میکنه ازمون روبرو شدیم که خب جایگزین این حکومت چه اپوزیسیون، چه جبهه، چه ائتلاف، چه نهاد ساختاری وجود داره که ما بیایم و ازش حمایت کنیم. فقط میخوام بگم که دوباره من این حس رو کردم توی این 2-3 سال اخیر که اشتیاق و علاقه برای حمایت از یک اپوزیسیون مشروع حدش خیلی بالا رفته که این هم وجود نداشت و این هم فقط به خاطر علاقه به مردم ایران نیست، بلکه خیلی کشورها، نهادها و کسانی که ثبات میخوان، امنیت میخوان در منطقه، در اقتصاد جهانی، میخوان این تغییر رژیمی که حس میکنن حتمی هست، حالا فقط نمیدونیم 1 سال 10 سال که خواهد بود، مسالمت آمیز باشه که خیلی از چیزهاشون رو به هم نریزه. و این سوال مطرح میشه که ما چگونه میتونیم حمایتمون رو ابراز کنیم. در همین چند هفته‌ای که من اروپا هستم، بسیاری از گروه‌ها و کسانی که در مدیریت سازمان‌های مدیریت بحران و کشورهایی که انتقال قدرت بوده و تجربه دارن مداوم میپرسن که ما چگونه میتونیم اپوزیسیون رو توانمند کنیم یا حتی براش تا اونجایی که میتونیم امپاورش کنیم، براش ظرفیت ایجاد کنیم. پس در نتیجه چیزی که لازم داریم و تمام این 2 روز گفته شده، همه ما مردم ما این سوال رو دارن که اون اپوزیسیونی که جایگزین جمهوری اسلامی میتونه باشه کجا هست و اون تلاش ما هست و باید اون به وجود بیاد. نکته سوم این هست که اون اپوزیسیون که در دیاسپورا باید به وجود بیاد، چون درون ایران کسی اون امنیت رو نداره، فضا رو نداره، باید حتما به جامعه جهانی بتونه ادعا کنه که نمایندگی جریان‌های سیاسی و اجتماعی و مدنی درون کشور رو داره. نمیتونه فقط یک جریان خارج از کشور باشه و الا اون حمایت ها رو جلب نخواهد کرد. پس یک رابطه و پیوند و نمایندگی با انواع و اقسام نمایندگان مردم ایران بسیار مهم هست و شاید واقعیتش این باشه که به نظر میاد مثلا احزاب کردستان که در خارج کشور هستن این ادعا رو خیلی واضح میتونن بکنن. میدونیم که مردم کردستان احزابشون رو قبول دارن و برنامه‌ریزی و راهنمایی هایی که از سوی آنها میشه انجام میشه، ولی بقیه این ائتلاف یا جبهه یا هر چیزی که بخواد به جامعه جهانی ارائه بشه باید بتونه پیوندهاشو با درون کشور نشون بده.
نکته چهارم این هست که وقتی ما تلاش میکنیم رایزنی‌های بین المللی میکنیم، چون اکثریت ما در کشورهای غربی زندگی میکنیم، توجهمون روی دولت‌های غربی و نهادهای غربی بوده عمده. ولی واقعیت این هست که کشورهای به اصطلاح جنوب یا گلوبال ساوت کشورهای خیلی مهمی در این معادلات هستند و باید در اونجا هم تلاش کنیم. کشورهای مانند برزیل، شیلی، آرژانتین، مکزیک، کلمبیا در آمریکای جنوبی، کره جنوبی، ژاپن و امثال اونها در آسیا، هر اندازه که این اپوزیسیون قوی تر بشه باید با این کشورها هم همکاری کنیم. من فقط سریع تجربه رو میگم. همه شما میدونید که گزارشگر ویژه سازمان ملل در امور حقوق بشر از سال 2011 15 سال وجود داره و خود من شخصا خیلی تلاش کردم به وجود بیاد. ولی اگر حمایت برزیل نبود و سفرهای من با چندین فعالان زن در اون موقع به کشور برزیل و پایتختشون و دیدار مقاماتشون نبود، کشورهای غربی به تنها نمیتونستن رأی کافی براش ایجاد کنن در ژنو و برزیل و همراهی کشورهای آمریکای جنوبی فوق‌العاده مهم بود. و هر اندازه این اپوزیسیون بتونه قوی تر بشه، حتی با چین و روسیه هم باید وارد گفتگو بشه که ما جایگزین جمهوری اسلامی خواهیم بود. و بالاخره نکته پنجم هم اگه یادم نرفته باشه خیلی سریع بگم، این هست که ما درباره شرایط بحرانی ایران و گذار و تمام ساختار ایران داره با جنگ و کشتار دی و اینها در حال انتقال هست، ولی از یادمون نره که خود جامعه بین المللی و نظام بعد از جنگ جهانی دوم در حال گذار و انتقال به یک مسیر نامعلوم هست و ما باید این بحران رو به دنبال فرصت‌ها درش باشیم و ببینیم چجوری میتونیم وسیله قرار بدیم برای اهداف خودمون یا بلکه اون اپوزیسیونی که میخواد از حمایت جهانی برخوردار بشه اون رو هم مطلع باشه که راه‌ها و روش‌های متعارف شاید جواب نده و باید خلاق باشیم. این 5 نکته. مرسی هادی جان. البته خود تقلب کردی، همه حرفا رو گفتی، بعد من الان در این معذوریت اخلاقی قرار گرفتم که دلم میخواد بحث رو باز کنم و سوال بشنویم و شما شروع کنید به سوالها جواب دادن. مگر اجازه بدین من میخوام از شما اجازه بگیرم که آیا به من اجازه میدید به جای رفتن به یه دور دیگر سوال از شما، سوال رو از عالی، قبل از اینکه اما این کارو بکنیم من میخوام از یک نفر دعوت کنم که بیاد سخنرانی کنه، چون قرار بود سخنرانی کنیم و ما وقتش رو گرفتیم. اما در عین حال یک نکته ای هم خودم بگم در ادامه حرفهای هادی که کاری که ما داریم در آزادی نتورک میکنیم و دعوت میکنم که شما هم بهش بپیوندیم و اصلا دلیل اومدن من در پنل روز اول از همین بود، این بود که تلاش‌های بین‌المللی رو شروع کردیم برای ایجاد پروسه‌ای که در دنیای حقوق بین‌الملل به عنوان پروسه گفتگوی ملی شناخته میشه. این پروسه به این معنی نیست که ما الان بریم با جمهوری اسلامی سر یک میز مذاکره بنشینیم. ایده‌ای که ما داریم اینه که قدرت بیشتری برای گروه‌های دموکراسی‌خواه ایرانی بسازیم که بتونن در سر میز قدرت حضور پیدا کنن. این پروسه ها در جامعه‌های بین‌الملل در مورد کشورهای مختلفی تلاش شده. مثلا نوعی از این رو ما در مورد آفریقای جنوبی دیدیم، پروژه موفق‌تری رو مثلا در مورد تونس دیدیم، یا مثلا سوریه بسیار ناموفق بود، در افغانستان ناموفق بود. بسته به شرایط کشور این پروسه ها متفاوت هستند و با اون تعریف میشن. چیزی که ما تعریف کردیم و خوشبختانه حمایت بسیاری از دوستانی که در این سالن هم حضور دارن و از احزاب مختلفی که اینجا هستن رو هم تا اینجای کار گرفتیم، اینه که آیا میشه کوالیشن بین‌المللی ساخت، گروه‌هایی از کشورهایی رو آورد که الزاماً آمریکا و اسرائیل و اون کشورهای شناخته شده نیستن، موضوعی که هادی هم بهش اشاره کرد. ما توازن قدرت بین‌المللی رو تغییر بدیم و گروه‌های دیگری که قرار بود تا اینجای کار پشت مردم ایران بایستن. اتحادیه اروپا پشت ما نیست به خاطر اینکه ترامپ داره این جنگ رو پیش میبره. کشورهای گلوبال ساوثی که شما اشاره کردیم پشت ما نیستن به خاطر اینکه در این معادله قدرت خودشون رو بازنده میبینن و نمیتونن بیان پشت جنبش دموکراسی خواهی ایران وایستن. و چطور این رو تغییر بدیم؟ من میخوام دعوت کنم که شروع کنیم راجع به این پروسه‌های گفتگوی ملی حرف زدن. ما از سازوکارهای بین‌المللی استفاده خواهیم کرد و تلاش میکنیم که این سازوکارها رو بیاریم. یک کشوری مثل ایرلند، کشور بسیار
جالبی هست از این نظر که پروسه دموکراسی خواهی رو خودش از دوران دیکتاتوری به دوران دموکراتیک طی کرده و در این حال جای دیگری ایستاده که در کنار آمریکا هست، اما در این حال یه قدرت‌های دیگری رو هم میتونه بیاره به میز مذاکره. میخوام راجع به اینها فکر کنیم و بعداً حرف بزنیم، چون اینها راه حل‌هایی است که باید از دل جمع‌های اینچنینی در بیاد. باید وفاق جمعی دورش ایجاد بشه و قدرتی که ازش حرف میزنیم دورش ساخته بشه تا جامعه ایرانی بتونه روزی برای آینده خودش تصمیم بگیره. متاسفانه دیدگاه من اینه که اون روز به این زودی ها نخواهد بود، اما امیدوارم که پیش بینی من غلط از آب در میاد. اما میخوام از بهار ابراهیمی دعوت کنم که بیاد در مورد پروسه گذار حرف بزنه و اینکه بهار یه خود که اصولاً کارشناس بحث سیاست گذاری دولتی و عمومی هست، در این زمینه تحقیق کرده و یک فریم ورک هم درست کرده. بهار ابراهیمی در سالن هست؟ مرسی بهار جان، بیا صحبت کن و بعد از اون اگر در سالن باشید میخوام بحث رو باز کنم که سوال و جواب کنید و عطا و هادی و مهران شکریا و من هستیم که به سوالاتون جواب بدیم. درود عزیزان، صدای من هست؟ بهار ابراهیمی هستم، پژوهشگر و مدافع حقوق بشر. پیش از هر چیز در برابر رنج و جان باختن انسان‌ها در ایران سکوت نمی‌کنیم. با اندوه یاد قربانیان ایران رو گرامی می‌داریم و در کنار خانواده‌های داغدار می‌ایستیم. من عذرخواهی میکنم که به اندازه که باید و شاید آماده نبودم، خیلی شورت نوتیس گرفتم و تشکر میکنم از آقای دهقان که این فرصت رو به من دادن. من خیلی برای اینکه بتونم تایمم رو مدیریت بکنم ترجیح میدم که از روی نوشته‌هام بخونم. این واقعیت رو باید صریح گفت: جایی که حقوق بنیادین نقض میشوند بی‌طرفی دیگر گزینه نیست. درباره 3 محور کلیدی میخواستم صحبت بکنم که اساتید به شکل‌های مختلف و به جزئیات بیانش کردند: عاملیت مردم، حمایت جامعه بین‌المللی و الزامات حقوقی سیاسی گذار دموکراتیک. عاملیت مردم نقطه شروع هر تغییر واقعی است. هیچ دموکراسی بدون اراده مردم شکل نمیگیرد. اما باید واقع بین بود. عملیات بدون ساختار، بدون برنامه و بدون چهارچوب‌های حقوقی به بی‌ثباتی منجر میشه. بنابراین مسئله فقط خواستن تغییر نیست، بلکه چگونگی مدیریت این تغییره. در یک گذار موفق فقط مشارکت مهم نیست، مشارکت برابر و فراگیر حیاتی است. یعنی نمایندگان احزاب مختلف، گروه‌های مدنی، زنان، اقلیت‌ها و همه صداهایی که سالها نادیده گرفته شدند باید در فرایند تصمیم‌گیری حضور واقعی داشته باشند. چرا؟ چون اگر این مشارکت فراگیر نباشد، گذار دموکراتیک نه تنها شکل نمی‌گیرد، بلکه به باز تولید قدرت محدود تبدیل می‌شود. در کنار عملیات مردم، نقش جامعه بین‌المللی بسیار مهم است. اما این نقش باید دقیق تعریف شود. حمایت کند اما جایگزین نشود. حمایت واقعی یعنی چه؟ پایبندی به اصول حقوق بشر، تقویت جامعه مدنی و ایجاد فشارهای مسئولانه، نه تحمیل مسیر، نه مصادره صدای مردم. اگر این تعادل رعایت نشود، مشروعیت حرکت‌های مردمی آسیب می‌بیند و هیچ کدوم از این حرکت‌ها به هدف نخواهد رسید. اما مهمترین بخش، الزامات حقوقی گذار دموکراتیک. گذار فقط یک تغییر سیاسی نیست، یک فرایند حقوقی و نهادی پیچیده است. بدون یک پایه حقوقی محکم، هیچ گذار پایداری شکل نمی‌گیرد. ما نیاز داریم به یک چارچوب قانونی دوران گذار، گرچه موقت اما مشروع. تضمین فوری حقوق بنیادین از آزادی بیان تا مشارکت‌های سیاسی. تفکیک قوا و نهادهای مستقل برای جلوگیری از تمرکز دوباره قدرت. و مهمتر از همه عدالت انتقالی. عدالت انتقالی واقعی. عدالت نه برای انتقام، نه برای برونریزی‌های هیجانی،
بلکه برای پاسخگویی، برای شفافیت و بازسازی اعتماد عمومی. اگر بخوام به طور خلاصه بگم، گذار موفق زمانی شکل میگیره که مردم در مرکز باشند و همه صداها شنیده شود و قانون مسیر را تثبیت کند. در پایان باید بگم آینده عادلانه و دموکراتیک نتیجه انتظار نیست، نتیجه انتخاب است. اگر به کرامت انسان باور داریم، باید آن را در عمل نشان دهیم، در تصمیم‌ها، در سیاست‌ها و در نوع مشارکتمان. امروز زمان انتخاب است، نه تردید. سپاسگزارم. خب اونجا نوشتن no time for audience discussion، یعنی دستور دادن که این کار رو نکنیم. آیا کی اینجا هست تو سالن که من بتونم دامنش رو بگیرم و خواهش کنم که بشه این کار کرد؟ آره میتونم. موافقید که اونهایی که دستشون بالاست موبایلاشون رو در بیارن و سوال رو بذارن روی اون و من از اونجا بخونم؟ مرسی، دستتون در نکنه. من فکر می‌کنم سوال اول اصلا مال خودته. عطا سوال اینه که چگونه میشه عملیات، چون من این سوال رو ازت داشتم که وقتی من میخواستم ازت بپرسم که همه این بحثی هم که کردیم برمیگردیم به این نکته که خب ما الان در یه فضایی هستیم که نیاز داریم که یک عملیات مردمی رو نشون بدیم و ببریمش در جامعه بین الملل رایزنی کنیم باهاش. چطور میشه این کار رو کرد؟ خب قبل از این باید خود عملیات در واقع در ساختار یک اپوزیسیونی که گفته شد قابل عرض باشه در خود اپوزیسیون به وجود بیاد. دست به نقد الان نگاه بکنیم، این اپوزیسیون حتی وجود نداره که بخواد در حوزه بین الملل به اصطلاح خودش رو عرضه بکنه و نشان بده. این نظریه‌ای که مربوط به نظریه ساختار جانشینی هست خیلی به اصطلاح مورد بحث قرار نگرفته. نگاه بکنیم به امر سیاست که از دو زاویه میشه اون رو دید، سیاست معطوف به خیابان و سیاست معطوف به قدرت. قالب کنشگران سیاسی در ایران در طول این 40 ساله به خصوص 20 ساله اخیر سیاست معطوف به خیابان رو در نظر داشتن و درست هم هست. ما هیچ کاری در بالا نباید و نمیتوانیم انجام بدیم بدون داشتن حمایت مردمی و آنچه که انجام میشه برای مردمه. منتها مردم به خودی خود در خیابان به تنهایی نمیتونن کنشگر واقعی بشن مگر اینکه در واقع در فکر و اندیشه سیاست گذاری باشن، اونم از طریق سازماندهی و نوعی ساختار جانشینی که بدون ادعا، بدونی که بگیم لزوما رهبر است و رهبری میکند، اما یک ساختاری باشه که قدرت رو نشانه بگیره. برای اینکه جنبش اجتماعی و مردمی عملیات واقعی داشته باشه بعد فکرش تسخیر قدرت باشه و به تسخیر قدرت به معنی سرنگونی، فروپاشی نیست. این که حتی قدرت سیاسی رو در جهت منافع خودت هدایت بکنی بازم به معنی تسخیر قدرته، یعنی اون رو از آن خودت کردی. امکان داره همون آدما باشن و اندکی درشون تغییرات صورت بگیره اما به نفع شما عمل میکنه. این دو شرط داره، یکی حضور مردم در خیابان، یکی اینکه در حد خیابان نمانی بلکه به سمت ساختار جانشینی، یعنی بین خودمون آلترناتیو سازی بری. حالا من اون توقعی که فرض بفرمایید از این کنگره هم داشتم اینه که نه اینکه ادعای آلترناتیو بکنید چون کنگره اصلا جاش این نیست، اما فکر خود من این هست که یک کنگره بدل بشود به یک پارلمان و پارلمان بدل بشود به یک حرکت جهانی، نوعی به اصطلاح نشان دادن پیکره واقعی اپوزیسیون در برای مردم در برابر جامعه جهانی و اینکه نشون بده که اگه این حکومت برود به جای اون یک ساختار جانشینی وجود داره. من میخوام فضا رو دموکراتیک نگه دارم. 2 دقیقه و نیم داریم. سوال بعدی ما اینه که حمایت جامعه بین المللی باید تا چه حد باشد که به استقلال داخلی آسیب نزنند؟ بین شما 3 نفر هر 3 نفر کارشناس هستین در این زمینه، کدومتون میخواید جواب بدید؟ شاید که در جامعه بین الملل حکومت همیشه حکومت واقعا موجوده،
یعنی ایران از طرف حکومت واقعا موجود نمایندگی میشه. جایی برای اپوزیسیون در نظم بین‌المللی در نظر گرفته نشده. اما یک اپوزیسیون توانمند میتونه مشروعیت حکومت موجود رو به حداقل برسونه و این به حداقل رسوندن مشروعیت یکی از راهکارهایی است که به مبارزه داخل کشور کمک میکنه. ما احزاب خیلی قوی در همین جمع داریم. ما حزب دموکرات کردستان ایران رو داریم، ما حزب کومله کردستان ایران رو داریم، 2 تا حزب خیلی قوی. ما احزاب هموطنان بلوچمون رو داریم، احزاب خیلی قوی داریم در اینجا. هرچی ما بتونیم از مشروعیت حکومت موجود در سطح ملی کم بکنیم، به مشروعیت جریانات به ویژه احزاب موجود در ایران اضافه میکنیم. اینها بیشتر طرف صحبت، طرف گفتگوی جهانی قرار میگیرن. بنابراین اپوزیسیون اگر بخواد سیاست کنه باید یک مجموعه ای از برنامه‌هایی داشته باشه که هم کمک کنه به تقویت جامعه مدنی در ایران. تقویت جامعه مدنی این هست که نهادهای مثلا رسانه‌های مستقل پیدا بکنه. رسانه مستقل بخواد پیدا بکنه احتیاج به کمک‌های فنی و مالی داره. خب همه اینها در مجموع وقتی انجام بگیره، یعنی جامعه بین‌الملل به این جهت حرکت کنه، یعنی مشروعیت حکومت رو به حداقل رسونده، رفته در جهتی که کمک کنه به اپوزیسیون ایران. این اون راهی است که باید ما دنبال کنیم. متشکرم. ادامه صحبتتون. به نظر من الان کاری که اپوزیسیون میتونه انجام بده جرأت اپوزیسیونه، چون که اپوزیسیونی که الان ما در خارج از کشور داریم جرأت نمیکنه از بعضی از گفتمانهای غالب جمهوری اسلامی عبور کنه. چرا؟ میترسه که اون بدنه خودش رو از دست بده. وقتی در مورد اپوزیسیون متکثر و اپوزیسیونی که بخواد از همون ساختاری که من دور قبلی در مورد امنیتی سازی موضوعات گفتم، خب عده‌ای از وقتی که در مورد این کنفرانس حتی شنیدیم حملات شدیدی شد، تمامیت ارضی، پرچم شیر و خورشید، این موضوعات همشون شد باعث شد که عده‌ای که میان اینجا خائن به وطنن یا هر یک از این گفتمانهای غالب جمهوری اسلامیه. پس اگر میخوایم در اون راستایی که درست کردن اپوزیسیون قوی قدم برداریم و واقعا نگران آینده ایرانیم، آینده ایرانی که در این جنگ نابود نشود، اولین قدمی که جرأت بکنیم از اون سایه تاریک و ننگ جمهوری اسلامی، گفتمان 40 دهه جمهوری 14 جمهوری اسلامی عبور کنیم و اینجا یک دموکراسی قبول کردن همدیگر رو شروع کنیم. اینجاست به نظر من آینده بهتری میشه. منتظرش بود و یه اپوزیسیون بهتری درست کرد. خیلی سریع مکمل و متمم اینها بگم و برخی چیزها هست که ما بلافاصله میتونیم هممون اقدام کنیم و لازم نیست که منتظر بشیم تا اون جبهه اپوزیسیون به وجود بیاد. ببینید الان درد اصلی ما چیه؟ 2 تا. یکی اشاره کردن آقای براتی، رسانه مستقل نیست که بتونیم و نیاز به کمک فنی مالی داره. دوم، فقط دولت ها نیستن. امروز شرکت های تکنولوژی بزرگ میتونن نقش بسیار بزرگی ایفا کنن در رابطه با قطع اینترنت در ایران. این جداً به آفت بزرگی هم در دیماه هم قبلش و هم اکنون هست. الان تلفن های تمام دنیا میتونن مستقیم با ستلایت، تکنولوژیش وجود داره، نه استارلینک لازمه نه هیچ چیزی، منتها خرج داره و کمپانی‌ها نمیخوان این سرویس رو ارائه بدن، باید خیلی آبونمان رو بالا ببرن. ولی برای ایران شاید ما بتونیم هم از نظر فنی و مالی، چون جدا مسئله حیات و مرگ و زندگی شده. خود من از خانواده هم هیچ خبری ندارم مدتان، خیلی از شما درون ایران. این مسئله اینترنت رو به نظر من میتونیم حل کنیم با حمایت بین المللی که ربطی هم به استقلال نداره. میخوام از همین نکته استفاده کنم، فقط یادآوری کنم که اون چیزی که مریم گفت، حتما برید روی سایت. در سایت یک نظرسنجی وجود داره. من دیروز تلاش کردم از روی موبایل انجام بدم، کمی سخت‌تره، اما اگه از روی لپتاپ انجام بدید خیلی هم راحت‌تر.
نکتهش اینه که در این نظرسنجی شما میتونید مسیر این کنگره رو تعریف کنید. ازش در اونجا در مورد این رسانه‌ای که مهران عزیز صحبت کردن سوال میشه اولویت بعد از اینجا چه باید بشه. یک فضای دموکراتیکی اینجا طراحی شده، بیایید ازش استفاده کنیم. تک تک ما مسئولیم که از این فضا الان استفاده کنیم. میخوام دعوت کنم تا روز تموم نشده از دوستان دعوت میکنم که حتما تمدید کنن فرصت اون نظرسنجی رو و از شما هم دعوت کنم که حتما نظراتتون رو بنویسید اونجا و حتما به تک تک سوالات جواب بدید و بذارید که یک حرکت جمعی خوبی بعد از این کنفرانس شکل بگیره. ممنون از همتون. یه کافی بریک بعدش هم دوباره می‌بینیمتون. لم وڵاتە بارانی خوێن نەبارێ ڕۆژنیا لەم وڵاتە بارانی خوێن نەبارێ ڕۆژنیا داگیرکەرێ شیوەن نەخاتە شارێ ڕۆژنیا داگیرکەرێ شیوەن نەخاتە شارێ ناوبۆژینی ژێردەستی بێدەنگی و بێ هەڵوێستی ناوبۆژینی ژێردەستی بێدەنگی و بێ هەڵوێستی بژی هەوڵ و تێکۆشان بۆ ژینی بەسەر بەستی بژی هەوڵ و تێکۆشان بۆ ژینی بەسەر بەستی کانە سووتێ جەرگی دایکی هەژارێ ڕۆژنیا کانە سووتێ جەرگی دایکی هەژارێ خوێنی لاوان لە چێنگان دەچۆڕێ دێتە خوارێ خوێنی لاوان لە چێنگان دەچۆڕێ دێتە خوارێ کێڵی شەمشەمە کوێرە با وڵاتی من فێرە کێڵی شەمشەمە کوێرە با وڵاتی من فێرە شەرمە بندەستی ئەستن بڕیارێک بدەن دێرە شەرمە بندەستی ئەستن بڕیارێک بدەن دێرە ئەوەی هەرزانەشینە ئەم وڵاتە وێرانە
ئەوەی هەرزانەشینە ئەم وڵاتە وێرانە ماڵ بە ماڵی ڕووخەوە کراوەتە بەندی خانە ماڵ بە ماڵی ڕووخەوە کراوەتە بەندی خانە نابۆ ترس و دوو دڵی ئەمە ژین نییە ژانە نابۆ ترس و دوو دڵی ئەمە ژین نییە ژانە تا ئێمەوە بێدەنگ بین دوژمن سواری سەرمانە تا ئێمەوە بێدەنگ بین دوژمن سواری سەرمانە وناو تمام جهان اردو لکولر بران لروجتن همیشه خن و بیان خویاندان من کوری رو جلاتم وردو ساواتم نزالی کرماشانم تاق وسانه نمادم ریشه داره نجاتم بدینی وزارتم سربرزم جور براو من لتوان مادم زمان منه کردستان گان منه وی خاک افتخار کم کای هرزوان منه پایتختم کرماشانه خاکی سرمایه مانه یانم بودن نزده هرچی کای هرزوانه فریاد شیران است بردش خیمان بر موکینت آغاز پایان است آغاز پایان است این آغاز پایان است من ایرانم
بر دوکینت آغاز پایان است، آغاز پایان است، این آغاز پایان است. شیران است، این فریاد شیران است. بر دشخیمان بر دوکینت آغاز پایان است، آغاز پایان است، این آغاز پایان است. ئەی جوان ڕۆ و جافاوەتی ڕاوپەڕە زەهاوی نوێنگەی هەتاو پاوە ئەماونە داورەکەی ئاهوراو کاومێران سەنگەری پەنجا
هم شخصت وانا بزين بعد الأمل ملل وموتان وزنجير دار بعد المياه لدلتم كان بنتشم ايش تعالم كدم أمن كدم أمن ملل وموتان وزنجير دار بعد المياه لدلتم كان بنتشم ايش تعالم كدم أمن كدم أمن بلوش در نماز گفتم تو از کرانه کن تا هنوز گفتم تو تشنگان عرب در نیزار گفتم تو دایه به لب آزادی سرودت لب به لب میرسد فردا شد خورشیدم شب به شب میرسد لم وڵاتە بارانی خوێن نەبارێ ڕۆژنیە لەم وڵاتە بارانی خوێن نەبارێ ڕۆژنیە داگیرکەرێ شیوەن نەخاتە شارێ ڕۆژنیە داگیرکەرێ شیوەن نەخاتە شارێ داوبۆژینی ژێردەستی بێدەنگی و بێ هەڵوێستی داوبۆژینی ژێردەستی بێدەنگی و بێ هەڵوێستی بژی هەوڵ و تێکۆشان بۆژینی بەسەر بەستی بژی هەوڵ و تێکۆشان بۆژینی بەسەر بەستی چنگان دچۆرێ دێتە خوارێ خوێنی لاوان لە چنگان دچۆرێ دێتە خوارێ
صدا ندارم. دارم. یک آسمان پرنده رها روی شاخه ها در باغ بامداد. یک آسمان پرنده سرگرم شستشو در چشم سار باد. یک آسمان پرنده در بستر چمن آزاد مست شد. از پشت میله ها بغضی به های های شکستم. از پشت میله ها بغضی به های های شکستم. قفس مباد. ببخشید من نیومدم که خودم صحبت کنم. من یه پیام گرفتم تو اینستاگرام، بعد خیلی مهم بود که پخش بشه. یکی از بچه‌های آسیب دیده چشمی جنبش ژینا یه پیام فرستاده بود، در واقع یه نقد به کنگره بود که من با بچه‌ها صحبت کردم و قرار شد که صداشو اینجا پخش کنیم. ارسطو پاسبار از بچه‌های جنبش ژیناست که الانم با همون آسیب دیدگیش برگشته دوباره رفته کردستان. سلام خانم بلوچ، امیدوارم که حالت خوب باشه. والا راستش بخوای من نمیدونم الان مسئول برگزاری این کنگره کی بوده و چه کسانی پشت این کار هستن، ولی در کل میخوام انتقادی داشته باشم. اصلا ببین، از انجمن آسیب دیدگان، چه مال ژینا، چه قبل ژینا، چه بعد ژینا، هیچ کدوم از اینا رو اصلا یه نمونه هم دعوت نکردن که اونجا باشن. از درد و اذیت و آزاری که چشیدن و الان هم باهاش گرفتارن اونجا چند کلمه صحبتی بگن. خب اگه شما نگاه کنید چندین انجمن هستن که
خیلی فعالن و خیلی هم در این زمینه کار میکنن. همه رو خودت خوب میشناسی. ولی چه جالب بود، چه خوب بود که از این انجمن‌ها، از این آسیب دیدگان، از این خواهران و مادران دادخواه یکی رو انتخاب میکردن اصلا چند کلمه صحبت راجع به این همه درد و آزار و اذیت این بچهای آسیب دیده هم میگفت. امیدوارم که دفعه آتی اینجوری نباشه و بتونن از بچهای آسیب دیده هم استفاده کنن تو این سمینارات و این کنگره ها. حالا مطمئنا پسای جمهوری اسلامی ما هم حرفی واسه گفتن داریم. درسته اکثر بچه ها مال احزاب هستن، ولی ما خودمون قویاً اینو میگیم که ما متعلق به یک حزب نیستیم، متعلق به ملیت های خودمون هستیم جداگانه. اگر همون بحثی که خیلی جالب و جذاب شما گفتید مرکزیت و قومیت و اینا رو خیلی روان و سلیس بهش اشاره کردید و به نظر من یکی از بهترین سخنرانای این دوره رو اگه من انتخاب کنم شما دو تن از اون دوستایی بودید که اونجا بودید، شما همه رو گوش دادم. در کل میخوام اینو عرض کنم خدمتتون که بچه های آسیب دیده متعلق به ملیت های خودشون هستن. اگر جدا از این مرکزگرایی باشه متعلق به همه قشرهای و ملیت های ایرانی هستن. پس میشد و خیلی هم جالبتر می بود اگه یکی از بچه های آسیب دیده به نمایندگی همه بچه های آسیب دیده، اگه یکی از خواهران مادران دادخواه به جای همه خواهران و مادران دادخواه می اومد تو اون پنل چند دقیقه صحبت می کرد. شاید ببخشید چون طولانه، من فقط یک جمله‌ای که آخرم گفته خیلی برای خود من جالب بود که آخرش نوشته بود برام که این جنگ تموم میشه، ما هم پیروز خواهیم شد و شادی رو برای مردممون به خیابان و کوچه و خونه هاشون میبریم. فقط دلم میخواد تا رسیدن به کردستان زنده بمونم و آزادی رو با یک چشمم ببینم. رسیدن به آرزوهای محال و دست نیافتنی خیلی قشنگه. مرسی. بله، من توی این بخش در واقع این بخش در مورد توسعه اقتصادی هستش. مدیریتش رو خانم مریم سعیدی به عهده دارن و نفر اول من میخوام که از آقای دیاکو مرادی که پروازشون تأخیر داشت و به پنل قبلی نرسیدن الان تشریف بیارن و بحث خودشون رو تو همون زمان 5 دقیقه‌ای خودشون داشته باشن. بعد بریم سراغ بخش توسعه اقتصادی و عدالت اجتماعی. بفرمایید. خواهش می‌کنم. آقای دیاکو مرادی عضو شورای مدیریتی پلتفرم دموکراتیک ایران. اساتید گرامی خسته نباشید میگم. قبل از اینکه مطلبی که آماده کردم ارائه بدم جا داره اشاره کنم این کنگره چرا اهمیت خاصی داره و خاصی پیدا کرد. چون برای اولین بار کنگره، اعضای کنگره، پلتفرم دموکراتیک ایران و حزب حیات آزاد کردستان پژاک در یک روند همراه با شجاعت، اراده تغییر و جبران خسارت، روند صیانت از دموکراسی همه برنده شدن. تبریک به شما میگم. روزهای کردستان، شنبه ها مرگ، یک شنبه ها مرگ، سه شنبه ها مرگ را حراج می کنند، 4 شنبه ها اعدام می شویم، 5 شنبه ها تیربارانمان می کنند، جمعه ها بر جنازه هایمان نماز میت می خوانند و پیکرانمان را ناپدید می سازند. اما هر روز 10 ها شیرین علم‌هولی ها، زینب جلالی ها، جلالیان ها، وریشه مرادی، پخشان عزیزی ها، گررخ ایرایی ها، سپیده قلیان ها و شریفه محمدی ها ققنوسوار از خاکستر خود برمیخیزند. پس اجازه میخواهم
سخنم را این گونه آغاز کنم. پس به نوی جن جیان آزادی، گادین یاشام آزادلق، زن زندگی آزادی، زن زیوش آزایی، زنی آزادی، امره حیات حریه، جن زند آجویی. پروژه دولت ملت در ایران به ویژه در سده اخیر در هر دو سطح گفتمانی و عملی با شکست‌های عمیقی روبرو شده است. این پروژه که بر پایه یکسانسازی هویتی، تمرکزگرایی و تمرکز قدرت و حذف تفاوت‌ها شکل گرفت، نه تنها نتوانست همبستگی پایدار ایجاد کند، بلکه به باز تولید شکاف‌های اجتماعی، بی‌اعتمادی عمومی و بحران مشروعیت انجامید. روایت رسمی از ملت ایران بر محور یک هویت غالب و انحصاری شکل گرفته و در عمل نیز تمرکز قدرت در مرکز به نابرابری ساختاری، تضعیف پیرامون و انسداد مشارکت واقعی مردم منجر شد. حاصل این روند جامعه‌ای چند پاره با سطح پایین اعتماد و مشارکت است. از دل همین بحران ضرورت یک دگرگونی مفهومی و ساختاری سر بر می آورد. دگرگونی که فراتر از جابجایی قدرت سیاسی به باز تعریف بنیادهای هویت، تعلق و سازمانهای اجتماعی می انجامد. اگر ایرانی بودن تاکنون در چارچوب‌های محدود مرد محور، مذهب غالب، زبان مسلط و تمرکزگرایی تعریف شده، اکنون باید این چارچوب شکسته شود و جای خود را به هویتی باز، چند لایه و دموکراتیک بدهد. هویتی که بر مشارکت همگانی و همافزایی اجتماعی استوار است. این باز تعریف یک انتخاب اختیاری نیست، بلکه ضرورتی است برای بقا و توسعه پایدار. در این مسیر گذار از هویت تکساحتی به سوی ملت دموکراتیک اهمیت بنیادین دارد. در این نگاه ملت یک کل یک دست نیست، بلکه شبکه‌ای پویا، زنده با وجود تمام تفاوت‌هایش است. جایی که همه از کرد، فارس، بلوچ، ترک، عرب، آشوری، بهایی، یارسان و همه و دیگران در متن تعریف جامعه قرار می‌گیرند. در این میان زن نه به عنوان دیگری، بلکه به عنوان محور حیات اجتماعی و معیار دموکراسی باز شناخته خواهد شد. چنین نگاهی به طور طبیعی مفهوم سرزمین و وطن و زیست بوم رو اینجا برجسته میکنه و این مفهوم هم بایستی دگرگون بشه. ایران به عنوان یک زیستگاه مشترک فهم شود، نه صرفاً یک مرز سیاسی، بلکه زیستگاهی که حس تعلق به آن از مسیر مشارکت، همزیستی مسالمت آمیز عادلانه و مسئولیت پذیری شکل میگیرد. بر همین مبنا بازسازی ایران نیازمند ستونهایی است که این هویت جدید را به واقعیت تبدیل کنند. نخست، آزادی زن به عنوان شرط بنیادی دموکراسی است. تا زمانی که زن آزاد نباشد، جامعه آزاد نخواهد بود. دوم، اکولوژی به عنوان چارچوبی برای توسعه پایدار و عبور از تخریب محیط زیست و نگاه مغرورانه انسان محورانه که همه چیز بایستی در خدمت انسان باشد. این معادله باید در هم شکسته شود. ما به یک عدالت محیط زیستی نیاز داریم. چهارم، خودمدیریتی دموکراتیک که امکان اداره مستقیم امور را به جامعه می‌دهد.
این 4 ستون در پیوند با یکدیگر ساختاری را شکل می‌دهند که در آن قدرت از تمرکز فاصله گرفته و به سطح جامعه و صاحبان اصلی آن بازگردانده خواهد شد. در ادامه همین منطق دولت نیز باید باز تعریف شود. نه حذف کامل ممکن است و نه تداوم شکل متمرکز قدرت و مسلط به دست دولت، بلکه آنچه ضروری است گذار به دولت پلوس دموکراسی است، مدلی که در آن دولت نقش تسهیلگر دارد و قدرت از پایین به بالا سازمان می‌یابد. در چنین ساختاری نهادهای محلی، شوراها، شبکه‌های اجتماعی به واحدهای اصلی تصمیم گیری تبدیل می‌شوند و این امر می‌تواند شکاف‌های تاریخی مرکز و پیرامون را کاهش و به نقطه صفر برساند. اما تحقق این تحول بدون ترمیم رابطه گسسته میان جامعه و ساختارهای قدرت ممکن نیست. این ترمیم از مسیر بازتعریف 3 مفهوم کلیدی صورت می‌گیرد. 1. حس مالکیت. هر کدام از مردمان ساکن جغرافیای سیاسی ایران مالکان اصلی سرزمین هستند و اجاره کنندگان سرزمین نیستند. در صورت حس مالکیت ایجاد بشه، حس تعلق ایجاد خواهد شد. دیگر آن دیگری خود را و ابایی نخواهد داشت که متعلق به کجاست و برای اون حس تعهد ایجاد خواهد شد، بس از تعلق. و وقتی تعهد ایجاد شد، مسئولیت هر فرد برای کنشگری فعال، نه اینکه افراد به ابژه های رابطه قدرت تبدیل خواهند شد، بلکه کنشگران فعالی برای تعیین سرنوشت خود در جامعه خواهند بود. در این نقطه سازمانیابی اجتماعی به عنوان زیرساخت عملی دموکراسی مطرح می شود. بدون شبکه‌های افقی، شوراها، نهادهای مردمی، دموکراسی به یک مفهوم انتزاعی تقلیل‌گرایانه رأیگیری تبدیل خواهد شد. سازمانیابی جامعه را از وضعیت پراکندگی و انفعال خارج کرده و آن را به یک نیروی آگاه و منسجم تبدیل می کند. در امتداد این سازمانیابی مفهوم دفاع مردمی و دفاع اجتماعی نیز آن زمان معنا پیدا می کند. دفاعی که نه صرفاً نظامی بلکه اجتماعی و ارزشی است و هدف آن صیانت از جامعه، همبستگی و دستاوردهای دموکراتیک است که در آینده بتوان ارزشهای دموکراتیک ایرانی را معرفی کرد. تمام. با این زمینه گذار از رقابت‌های فرسایشی هم به سوی هم‌افزایی به عنوان یک ضرورت ساختاری مطرح است. در مدل‌های سنتی نیروها در چرخه حذف و رقابت‌ها گرفتار می‌شوند، اما در یک نظم نوین دموکراتیک شبکه‌های افقی امکان پیوند و همکاری‌ها را فراهم می‌کند و ظرفیت‌های پراکنده را به نیروهای جمعی تبدیل خواهد کرد که همان برگشت سوژگی به جامعه است. در نهایت ایران بی تبعیض به عنوان یک پروژه زنده و پویا قابل فهم است. پروژه‌ای که نه از بالا بلکه از دل جامعه و از طریق مشارکت، خودمدیریتی، هم‌افزایی نیروها شکل می‌گیرد. با از تعریف هویت ایرانی بر اساس ملت دموکراتیک، زن، اکولوژی و دموکراسی مشارکتی و مستقیم مسیری برای عبور از بحران‌های کنونی و ساختن آینده‌ای پایدار و عادلانه فراهم می‌کند. این مسیر نه یک رویای دوردست بلکه یک امکان تاریخی است که تحقق آن به شجاعت، اراده و مشارکت همگانی وابسته است که من این توان رو در همه می‌بینم. سپاس. تا ابد زن، زندگی، آزادی. ژن ژیان آزادی. خب ما با نیم ساعت تأخیر داریم جلسه رو شروع میکنیم. سخنران اول پنل اقتصادی و توسعه اقتصادی و آقای بشیر سجاد شروع میکنند
آقای بشیر سجاد کنشگر و یکی از مؤسسان با همستان آزادی هستند. سلام عرض میکنم خدمت دوستان. من منتظر اسلاید بودم، بله اگه این تایم منو ریست کنید. تشکر میکنم از کسانی که زحمت کشیدن و این کنگره رو درست کردن. من به دوستان میگفتم که همین که این آدم ها اومدن زیر یک صف قرار گرفتن خودش یه موفقیت خیلی بزرگ هست. من میخوام یه مقداری در رابطه با موضوعی که من در موردش صحبت میکنم خیلی مستقیم در رابطه با بحث اقتصاد و چیز نیست، شاید حالا یه کمی فقط به نهادهای صنفی مرتبط باشه، ولی من این گستاخی رو کردم مخصوصا با توجه به صحبتایی که روز اول شد. یه سری بدیهیات رو اول اضافه کردم به صحبتام و از اونها میخوام شروع بکنم. خیلی حرفای خوبی برای آینده بعد از جمهوری اسلامی زده شد و به نظرم خیلی این چیزا لازم هست، ولی فکر کنم بنز کافی رو این موضوع بهش پرداخته نشد که خب ما باید اول جمهوری اسلامی رو باید بندازیم و این احساس میکنم که یه چیزی هست که بعضی هامون خیلی به اندازه که لازمه بهش نمیپردازیم چون خیلی شاید راه حلی براش نداریم. میشه همیشه از یه موضع اخلاقی خیلی حرفا رو مطرح کرد و چه کارهایی رو نباید کرد، ولی با نباید کردن ها جمهوری اسلامی سقوط نخواهد کرد، با کردن هاست که جمهوری اسلامی سقوط میکنه. نکته دوم هم که باز نکته بدیهی دیگه هست این که جمهوری اسلامی با داخل ایران سقوط میکنه، یعنی با ما بهترین چیز رو هم خارج ایران بسازیم، مادامی که داخل ایران کنشگران نتونن سازماندهی پیدا بکنن این غیر ممکن هست این که جمهوری اسلامی بخواد سقوط بکنه. و این دو تا رو که کنار هم دیگه بذاریم، اون کسایی که داخل ایران دارن فعالیت میکنن توی شرایط سرکوب دارن کار میکنن. حالا من میخوام در این پلتفرم با همستان آزادی که در واقع ما 3 سال پیش شروع کردیم روایت 2 تا تجربه رو بگم در همین زمینه مقدمه که گفتم. اگه next slide please. ما اون چیزی که شروع کردیم یک کمی من سریع‌تر میرم که از وقت خیلی اضافه نشه. این چیزی هست که در واقع 3 سال پیش ما تو جنبش توی جنبش مهسا در واقع زن زندگی آزادی شروع کردیم. ایدمون این بود که یه چیزی درست بشه که با تمرکز بر کنشگران داخل بتونه یه چیز فراگیری باشه که کنشگران واقعی توش باشن، یه پلتفرم باشه برای کنشگرها و در عین اینکه سازوکار تصمیم گیری توش دموکراتیک هست و شفاف هست ولی کارو هم باشه که این دو تا با هم دیگه مهم است. اون چیزی که ما درست کردیم 3 تا پایه اصلی داشت که هر آدمی که میاد توی اینجا فقط یه حساب کاربری بتونه داشته باشه که این مهم هست برای بحث دموکراتیک بودنش، با یه چیز حداقلی موافق باشن که در واقع با آرمان گذار از جمهوری اسلامی به دموکراسی سکولار و یه حکومت آزاد همین، ولی در این حال بتونیم با این اصول حداقلی اجماع حداکثری درست بکنیم. و مهمترین نکته شاید برای کسایی که داخل ایران هستن آدم ها بتونن به شکل ناشناس توش فعالیت بکنن. این نکته خیلی نکته کلیدی هست. next slide please. من وارد بحث اینکه سازوکار عضوگیریش چطور هست خیلی نمیشم. حالا این تو همون سایت به حساب azadinet.app که برید نگاه کنید اینا رو با جزئیات توضیح داده. من فقط خیلی سریع در رابطه با سازوکار تصمیم گیریش اشاره میکنم. به این ایده این بود که در واقع حلقه های کوچولویی که داخل ایران هست رو با استفاده از کنشگرانی که خارج ایران هستن ماها بشیم چسبوندن اون حلقه های کوچیک به هم دیگه. و اون حلقه های کوچیک مثلا اینجا 2 تا حلقه کوچیک که میان کنار هم دیگه، مثلا ممکن مال 2 تا محله باشن، ممکن مال 2 تا نهاد صنفی، مال مثلا چه میدونم 2 تا کارخونه باشن، اونها هر کدوم نماینده خودشون رو دارن. ممکنه یه نهاد صنفی 30 تا عضو داشته باشه، یکی 50 تا عضو داشته باشه، ولی نماینده های اینا که میان کنار هم دیگه قرار میگیرن یه حلقه 80 نفری رو درست میکنن بدونی که لازم باشه هیچ کدوم از نماینده ها بقیه رو بشناسه. و این از کجا میاد؟ از همون که هر نفر یک حساب داره در واقع تو این سامان، یعنی سامانه تایید میکنه که ایشون نماینده 30 نفر هست ولی لازم نیست تو بدونی اون 30 نفر کیان، تو فقط نماینده رو میشناسی. next slide please. ما حدود 1.5 سال پیش به این نتیجه رسیدیم که باید یه خورده رو کردمون عوض بکنیم برای اینکه رشد در واقع این سامان عضوگیریش در واقع کم شده بود خیلی زیاد و به طور خاص هم احساس می‌کردیم که داخل ایران خیلی مشکل هست برای با اینکه دغدغه‌های امنیتی رو ما فکر می‌کردیم تا حد زیادی حل کردیم.
برای همین رفتیم به سمت اینکه تمرکزمون رو گذاشتیم روی نظرسنجی بشه ابزار هماهنگی و اینکه رو کنش‌ها تصمیم بگیریم و نظرسنجی رو هم از طریق فیلتر شکن به دست آدم‌ها بدیم. حالا به دلیلی که الان توضیح میدم تو اسلاید بعدی. و خود این فیلتر شکن شد یک کار ملموسی که ما داریم همین الان یک کاری انجام میدیم با کمک اعضایی که داریم خارج از کشور. در واقع هزینه مالی یه فیلتر شکن رو داریم فراهم کنیم. نکست اسلاید پلیز. من یه توضیح مختصری در رابطه با این میگم. این سامانه مهسا سرور و مهسا انجی کار ما نیست، ولی ما فیلتر شکنمون از این طریق ارائه میکنیم و این مهم هست. سامانه مهسا انجی یکی از بهترین کارهایی که بعد از جنبش مهسا انجام شد در زمینه مبارزه با سانسور اینترنت و یه جایی که آدم‌های مختلف میتونن برن فیلتر شکنشون رو اهدا بکنن که ما هم تو اون یعنی اون ردیف 18 هم الان تو این اسلاید که برید نگاه بکنید توی سایت اهدا کننده ها با همستان آزادی هم یکی از این البته اسنپ شد مال خرداد پارسال هست. ولی اپ مهسا مشترک هست بین همه کسایی که ایران استفاده میکنن و چند میلیون کاربر داره. میدونیم که چند میلیون نفر از اپ مهسا داخل ایران استفاده میکنن. هر دفعه که یک کسی در واقع فیلتر شکن میخواد استفاده کنه، یه تعدادی فیلتر شکن مثلا 10 تا از اون چند هزار تا بهش داده میشه. و در واقع ما اینجا با یه فیلتر شکنی که خیلی کوچیک‌تر هست، یعنی مثلا از اردر چند ده هزار نفر در روز ازش استفاده میکنن، میتونیم یه نمونه آماری از یه جامعه چند میلیونی داخل ایران بگیریم. نظرسنجی ها به این شکل انجام میشن. نکست اسلاید پلیز. این یه نظرسنجی به عنوان نمونه گذاشتم که مال پاییز پارسال هست. مثلا روزانه میتونید ببینید که نزدیک به 90,000 نفر به طور میانگین از فیلتر شکن ما استفاده کردن. 90,000 اتصال، هر نفر 4 بار در طول روز به طور متوسط وصل میشه، حدود 20 و چند هزار نفر هر روز. و بعد نکست اسلاید پلیز. از بین این چند میلیون باری که این نظرسنجی در واقع ارائه شده به آدم‌ها، 1000 نفر مثلا فرض کنید نظرسنجی رو پر کرد. حالا من اینو فقط ما گزارش مفصل رو به زودی سعی می‌کنیم منتشر بکنیم. اینو من فقط به عنوان نمونه گذاشتم که ما میتونیم یه سوال بپرسیم که انتظار از کنشگران خارج از کشور چی هست و بعد میتونیم داخل و خارج رو هم مثلا از هم مجزا بکنیم و این یه بازخورد خیلی خوبی میده که آدم‌ها واقعا داخل ایران چی می‌خوان، خارج ایران چقدر فاصله داره برام. نکست اسلاید پلیز. بله، این فقط من درخواستم از دوستان اینه که همه کنشگر هستید و به گروه‌های کنشگری مرتبط هستید از این سامان استفاده کنید. ما نیاز به بازخورد داریم. صورت مسئله به نظر ما درست هست، راه حل ها میتونه اشتباه باشه. عذرخواهی هم می‌کنم که حدود 1 دقیقه و 40 ثانیه هم بیشتر از وقت استفاده کردم. خیلی ممنون. از آقای دکتر منصور سهرابی، بومشناس و اگرو اکولوژیست دعوت میکنم که بفرمایید. ایوال تنبش سلاورزم هیا مندونه. سلام و عرض ادب دارم خدمت شما، خسته باشید. من قبل از اینکه بحثمو شروع کنم لازم میدونم به 2 نکته توجه کنید و توجه شما رو به 2 نکته جلب میکنم. یکی این که در طی 2 روز گذشته 2 بحث اینجا بوده که یکی زیاد روی تکثر و تکثرگرایی صحبت شد و اهمیت این مسئله، منتها این قضیه بیشتر یک جنبه ظاهری داشت و باز من خوب میدونم که شروع بسیار خوبی بوده. انشالله که در آینده بتونیم از این فرصت ها بیشتر استفاده بکنیم. هیچ نمادی از سایر ملل ایرانی در اینجا من ندیدم. حتی در موزیکی که اینجا پخش شد شما حاضر نبودید یه ملودی کردی بنوازید، فقط یه ملودی ترکی آذری، یه ملودی عربی بلوچی. چقدر خوب میشد که ما حس بکنیم که یک اهمیتی هم برای دیگران شما اینجا قائل هستید. انشالله در برنامه‌های بعدی به این نکات ریز توجه بکنید که ما باور به همگرایی داشته باشیم، باور به این داشته باشیم که قرار است با هم و در کنار هم بدون تبعیض ایران فردا را بسازیم. در غیر این صورت امکان همگرایی و با هم بودن وجود نخواهد داشت. بحث دیگری که برای من جالب بود اینه که همه شماها اگر ازتون بپرسم بزرگترین مشکل ایران چیه بعد از جنگ، حالا جنگ شده میگید جنگ هست و جنگ تموم بشه یا جنگ نباشه، همتون میگید محیط زیست ایران دچار مشکل هست، جنگل ها نابود شدن، فرسایش خاک رتبه اول داریم، فرونشست ما اینجوری شده، بحران آب داریم، سدها خالی شدن، کشاورزی اینجوری شد اونجوری شد. ولی اینا همش حرفه. شما حاضر نیستید در این کنفرانس به این مهمی یک پنل اختصاص بدید به محیط زیست.
شما از محیط زیست فقط دارید حرف میزنید. جسارت میکنم اینجوری حرف میزنم، ولی براش اهمیتی قائل نیستید. اگر اهمیت قائل بودید وقت میدادید که اینجا یه پانل محیط زیستی داشته باشیم، محیط زیست و جنبش‌های اجتماعی، محیط زیست و عدالت اجتماعی، محیط زیست و آینده ایران، محیط زیست و اپوزیسیون. اجازه بدید حرف میزنم. چشم. ببینید، بحث من اینه که شما که بهش اهمیت میدید در عمل هم باید این اهمیت وجود داشته باشه. و این پانلی که ما هستیم پانل محیط زیست نبوده، پانل توسعه اقتصادی بوده که به سفارش دوستان اومدیم اینجا در خدمتتون باشیم که میتوانست خیلی از مسائل چیز بکنیم. منتها خب بحثی که در رابطه با پسا جمهوری اسلامی ما داریم یک بحث بسیار مهمی هست به نام توسعه پایدار که خیلی ها صحبت میکنن. یعنی در اون یک توسعه‌ای باشد که مسائل اقتصادی، رفاه اقتصادی و مسائلی که مربوط به عدالت اجتماعی هست و محیط زیست یک همپوشانی داشته باشند. ما یک فصل مشترکی بین اینها پیدا بکنیم تا اینکه از منابع نسل حالای ایرانیان بتونن استفاده بکنن بدون اینکه برای آیندگان ما ضرری به جای بذاریم که حالا نشه جبرانش کرد. یعنی منابعمون رو نابودش نکنیم. برای این چه برنامه‌ای داریم و چه باید بکنیم؟ اولین نکتهش این است که این اهمیتی که ما به مسئله بدیم جزء برنامه هامون باشه، بهش فکر بکنیم و برای اپوزیسیون لازم هست که محیط زیست رو در اولویت قرار بده. اگر قرار ندید شما من نمیدونم اگر سرزمینی وجود نداشته باشه شما کجا رو میخواهید آزاد بکنید؟ کجا میخواهید حکومت بکنید؟ دموکراسی رو شما کجا خواهید برد؟ اون سرزمین داره نابود میشه. ما جنگ داریم، اما قبل از این جنگ یک جنگ داخلی داشتیم که 100 سال از درگیر از حاکمان سرزمین ایران با سرزمین ایران. نابودی که ما در سرزمین ایران داشتیم که بخش عمده اون برمیگردد به برنامه‌های توسعه غلطی که هیچ موقع به آمایش سرزمین، به توان اکولوژیک سرزمین، به مشارکت و به اینکه مردمان سرزمین، ملل مختلف ایرانی دخالتی نداشتند و نخواهند داشت در این برنامه‌ها. اگر ما همین راه توسعه را بریم و باز به اون مسیر تمرکزگرایی که از بالا تصمیم بگیرن که در بلوچستان چه کار باید بکنن، در کردستان چگونه کشاورزی بکنن، آب فلان جا را برای صنعتی در اصفهان ببرن، باز ما دچار این خسران و این مسائل خواهیم شد. زمانی ما میتوانیم توسعه پایدار داشته باشیم که به اصول توسعه پایدار پایبند باشیم، اصولی که مبنای اصلیش بر مشارکت واقعی هست. مردمان باید مشارکت داشته باشند. جامعه‌ای که در اونجا طرح‌ها و پروژه‌ها دارن اجرا میشن اونها باید تصمیم بگیرن، تصمیم ساز باشن، تصمیم گیرنده باشن، مجری باشند و همکار باشن. بدون اونها ما درگیر فساد خواهیم بود، درگیر پروژه های امنیتی خواهیم بود، پروژه های مافیایی خواهیم بود، درگیر همان بحرانی خواهیم بود که امروز گریبانگیر همه ما بوده است. پس در واقع زمانی ما میتونیم صحبت از توسعه بکنیم، توسعه پایدار، که به مشارکت واقعی باور داشته باشیم، مشارکتی که در اون همه گروه های سیاسی، همه مردم بتونن نقش داشته باشن. شما نمیتوانید با یک سیستم متمرکز در یک کشور مثل ایران به توسعه پایدار برسید. شما باید به فکر یک سیستم غیر متمرکز مطلق باشید تا بتوانید توسعه پایدار رو در ایران شاهد باشید. در غیر این صورت نمیتوان. چرا؟ چون ما یک جامعه یک دستی نیستیم. شما تصور بکنید بزرگترین صنعت کاشیسازی ایران در دل کویر ساخته شده، در جایی که کرمان و اصفهان هستند و آب ندارند و صنعت کاشیسازی بیشترین آب و نیاز دارد. آب اون رو از کجا میارن؟ از شاخه‌های زاگرس هست که به اونجا منتقل میشه. چه خواهد شد؟ مردم قیزانیه تظاهرات میکنن که من آب ندارم. جنوب کرمان و آبش رو منتقل میکنید به شمال کرمان که در جنوب کرمان در بلوچستان مردم برای آب آشامیدن مشکل داشته باشن. صنایع و در یک جا، در یک خطی شما از اون بالا بیاید نقشه ایران داشته باشید. بزرگترین توسعه‌ای که ما داشتیم از برنامه اول توسعه‌ای که محمد رضا پهلوی نوشتند یا در واقع در حکومت ایشون بوده تا امروز، اون یک خط توسعه‌ای داشتیم که مرکز ایران بوده است. ما باید اینها رو پشت سر هم بذاریم و باید با یک دید روشن، اول از همه اهمیت موضوع، درک موضوع، برنامه‌ای برای محیط زیست و اینکه آینده
ما در گروه مشارکت ماست. بدون مشارکت، بدون سیستم غیر متمرکز ما نمیتوانیم سرزمین پایدار داشته باشیم. سپاسگزارم از وقتی که به بنده دادید، متشکرم و امیدوارم که در آینده به این مسائل توجهش بیشتری شود. اگر اجازه بدن. ببینید، پیشنهاد محیط زیست رو دادم. من خودم صحبت کردم که بله ما لازم هست پنل محیط زیست داشته باشیم، برنامه داشته باشیم، حتی بحثایی بود. برای آهنگم من امروز با دوستان صحبت کردم، ولی برنامه مسئله این نیست که من اعتراض بکنم برای این که چیز بشه. مسئله این هست که ما برای آینده یاد بگیریم. من مطمئن هستم کسی که اینجا نشسته بود اصلا بهش فکر نکرده بود. من مطمئن هستم کسی که اینجا نشسته پرچم شیر و خورشید رو گذاشته فکر نکرده که برای ما زجر است که زیر این پرچم بشینیم. متشکرم. از خانم شهلا دانشفر، سخنگوی نهاد کمپین برای آزادی کارگران زندانی فریدم ناو، دعوت میکنم که تشریف بیارن. درود میگم به همه حضار. امیدوارم صدای منو داشته باشید. بله الان درست شد. یکی بله بسیار خوب. درود میگم به همه شما و درود میگم به همه عزیزانی که آنلاین این کنگره رو دنبال میکنن و تشکر میکنم از برگزاری این کنگره. بحثی که من دارم بر سر فقر و اقتصاد در جامعه امروزه و عدالت اجتماعی در جامعه آینده. به ویژه مسئله فقر و اقتصاد در واقع موضوع خیزش‌های اجتماعی و به ویژه در این 2 دهه و از جمله در دی ماه 1404 بود. در 200 شهر مردم اومدن به خیابان، گفتن فقر، فساد، گرانی، میریم تا سرنگونی. این صدا روز آخر تو این کنگره داره فریاد زده میشه. من صدای اون کارگران، اون معلمان، اون بازنشستگان، اون پرستاران، اون مدافعین حقوق کودکان کار اینجا هستم. جا داشت این پنل در روز اول متصل میشد به خیزش دی ماه 1404 که یک نسل کشی شد. اما بذارید از فقر بگم. من نمیخوام افشاگری کنم. مردم گرسنن، سفره‌ها خالیه، بیکاری بیداد میکنه، کودکان کار، درد همه ماست. سن تنفروشی ببینید به کجا رسیده. اما مسئله اینه که امروز تو این مقطع کجا قرار داریم؟ ریشه اینا چیه؟ ببینید فقر و مستمن‌سازی خصلت‌های پایه‌ای سیستم سرمایه‌داری هستند که باز اینجا بهش اشاره نشد. از تبعیض جنسیتی حرف زدیم، از تبعیض ملی صحبت کردیم، اما یک مادر داره این تبعیض‌ها، اونم تبعیض طبقاتی این جامعه سراسر نکبت و بردگیه که استثمار حرف اول رو درش میزنه، به انسانیت له میشه درش و ابزارش سرکوبه، ابزارش اعدامه، ابزارش زندانه. ما در مورد صحبت نکردیم. بنابراین راه حل من تکثرگرایی نیست. خب تکثرگرایی بله بهتر بکنیم اوضاع رو، ولی بزنیم به ریشه. تبعیض طبقاتی رو باید از بین برد. هر کسی که هر
هر کسی که میخواد یه تحول بنیادی تو این جامعه ایجاد کنه باید علیه تبعیض باشه، علیه فقر باشه، علیه نابرابری باشه، علیه زندان باشه، علیه اعدام باشه. و خواهان برابری، خواهان یه جامعه آزاد، خواهان یه جامعه بدون تبعیض، برابری زن و مرد، برابری تو تمام عرصه‌ها، رفع تبعیض علیه ملیت‌ها و اتنیک‌ها، رفع تبعیض علیه جنسیت، که همه اینا مصائب جامعه سرمایه‌داری باشه. این اون چیزیه که جواب میده تو این کنگره ها، تو این مباحث و جامعه ایران. شاید به من بگید ماکسیمالیستی نباید گفت، حداقل ها رو در بر گرفت باید گفت، اما جامعه ایران ماکسیمالیسته. مردمی که اومدن گفتن زن زندگی آزادی ماکسیمالیست بودن. مردمی که اومدن، معلمی که بنر دستش گرفت و گفت فاصله طبقاتی باید از بین بره ماکسیمالیست بود. کارگر شرکت واحد وقتی آمد گفت که ملک نجومی تو ما رو بی خانه کرده ماکسیمالیست بود. معلمی که آمد گفت این امنیتی که شما میگید امنیت برای سرمایه‌داریه، باید امنیتی کردن مبارزات از بین بره، و یک جنبشی به راه افتاد، ماکسیمالیست بود. و وقتی به این جامعه نگاه میکنیم، پرستاری که میگه بهداشت باید کالایی نباشه، معلمی که میگه تحصیل نباید کالایی باشه، تحصیل طبقاتی باید از بین بره، ماکسیمالیسته. بنابراین اینجا اون نقطه‌ای که من میخوام بگم که درست حرف زدیم، بسیار خوب. این کنگره یک دیالوگی رو باز کرد، برای همین هم من اینجا اومدم. من به عنوان یک فعال کارگری، به عنوان یک فعال سیاسی، به عنوان یک چپ و یک سوسیالیست اینجا حرف میزنم. از تنوع صحبت کردیم، این هم تنوع منه. و به این اعتبار میگم این سیستم رو باید جارو کرد تا تبعیض طبقاتی نباشه، تا تبعیض جنسیتی نباشه، تا کودک کار نداشته باشیم، تا زندان و شکنجه و آزار نداشته باشیم. و برای این کلید اصلی اینه که قدرت به دست تمام مردم، این کلید اونه. و با این قدرتی که میتونیم این جامعه رو بسازیم. بنابراین آلترناتیو من برای آینده یک آلترناتیو کارگریه، یک آلترناتیوی که انسانیت حرف اولو میزنه. آلترناتیو من برای آینده قدرت به دست کل مردم جامعه است. باز شاید بگید کو آمادگی کجا بود؟ من از جنبش زن زندگی آزادی صحبت میکنم که متشکله، که سازمان داره، این همه تشکل‌های کارگری، شورای هماهنگی تشکل‌های فرهنگیان، شوراهای نفت، نمیدونم تشکل‌های شورای سازماندهی اعتراضات پرستاران و این همه NGO در نهادهای مختلف محیط زیست، اینها همه دارن قانون اساسی جامعه آینده رو تو کف خیابون و با شعارهاشون می نویسند. بنابراین من میخوام بگم این آلترناتیو بده. اما رابطه این جنبش های مدنی که اینقدر اساسش علیه تبعیضه رو میخوام بگم. ببینید جنبش کارگری ستون محکم جنبش سرنگونیه. جنبش کارگری وقتی میگم یعنی کارگران، معلمان، بازنشستگان، پرستاران، یعنی جنبشی که علیه تبعیضه، جنبشی که علیه نابرابریه و جنبشی که برای منشور 20 تشکل یک ستونش این جنبش بود. بنابراین حتی ما مانیفست جامعه آینده رو داریم، تشکل‌هاشو داریم، مانیفست اونو داریم، منشور 20 تشکل رو داریم، منشور خواستای پیشروی زنان رو داریم. من دیگه اون بیانیه حقوق بشر برای من دوره. اینها بیانیه‌های یکی از بی سابقه ترین و زیباترین انقلابات جهانیه. اینها اون حرف اول رو میذاره. یه جمله میتونم تمام کنم؟ بله. اینها اون حرف اول و آخر رو میذاره و با اتکا به این. اما سر احزاب صحبت شد تو جنبش، توی پنل قبلی. من همینجا میخوام بگم احزاب عمودی نیستن. احزاب
شبکه دارن، حواسم پرت کردیم، احزاب شبکه دارن و تو همین جنبش ها، تو جنبش کارگری، معلمان، بازنشستگان، همه اینا ما هستیم. من اینجا دیگه به عنوان یه فعال کارگری متعذب حرف میزنم. اعدام قطع عمد دولتی است، از کجا اومد؟ انقلاب ایران زنانه است، از کجا اومد؟ و همه این گفتمان هایی که اینجا داریم صحبت میکنیم از کجا اومد؟ احزاب رابطه مستقیم دارن و جامعه، جنبش ها احزاب خودشون رو انتخاب میکنن، اون احزابی که حرف اونا رو میزنه و عمق انقلاب زن زندگی آزادی رو نمایندگی میکنه و اینجوری انتخاب میشن احزاب. بنابراین این ثمره 100 سال بردگی و بربریت و تابو بودن حزبیته که امروز در مورد احزاب اینجوری صحبت میکنیم. منشور 20 تشکل گفت به 100 سال بردگی و اعمال قدرت از بالای سر ما میخوایم پایان بدیم، قدرت به دست شوراها. و من میگم تمام قدرت به دست مردم، شوراها. و میخوام بگم که احزاب یک حلقه واسطی اینجا هستن. احزاب یعنی سیاست، یعنی هدف، یعنی چشمانداز و جامعه انتخاب میکنه چه سیاستی چه آینده‌ای. و من میگم زن زندگی آزادی و به پیروزی رسوندن این انقلاب. متشکرم. آقای جعفر قدیمخانی، سخنگوی کمپین برای آزادی، انشالله در وقت 5 دقیقه صحبت کنم. گویا جایی برای لپتاپ من نیست. با همه اختلاف نظرهایی که در عین به زبان آوردن مکررش ممکنه حتی به عمقش آگاه نباشیم یا پنهان بشه، حضار در اینجا عزیزان آنلاین و همه مردم ایران، سلام. شکستگان سالهای سیاه، تشنگان آزادی. شکستگی هامون زخم میزنه، مراقب باشیم. چشمهای زیادی نگرانه، ببینیم وضعیت وحشتناکه، درک کنیم. افتخار نمایندگی کمپین برای آزادی یکی از کمپین های متعدد موجود برای آزادی زندانیان سیاسی رو دارم. باید اسم ببرم از شبکه جهانی برای آزادی زندانیان سیاسی و عقیدتی در ایران که ما نمایندهشون پریسا پوینده عزیز اینجا هستند و جسارت من رو باید ببخشند که با حضور ایشون من دارم اینجا صحبت میکنم. شبکه جهانی برای آزادی زندانیان سیاسی و عقیدتی در ایران از کمپین ها و گروه های مختلفی با هدف مشترک ایجاد شده. باید تذکر عزیزی رو اینجا بیان بکنم که موضوع زندانیان غیر سیاسی رو هم نباید بگذاریم کم اهمیت بشه، چون قربانیان سیاست‌های مخرب حکومتند. اسم ایشون رو نگفتم چون نمیدونم با این کنفرانس و بردن اسمشون موافقند یا نه. باید یاد بکنم از کمپین سه‌شنبه‌های نعب اعدام که از داخل زندان‌های ایران شروع شد و ادامه داره و از تمامی فعالین علیه اعدام و اینکه آمار سعودی اعدام به بیش از 2500 اعدام در سال رسیده. به موضوع پنل بپردازم. از جایگاه شهروند غیر متخصص زیر بار فشارهای مختلف زندگی سخت در ایران، متخصصین ابعاد تخصصی رو طرح کرده و خواهند کرد، اما شهروند چه؟ آرش جودکی گفت شهروند تعریف نمیشه، تعریف میکنه. اما چطور؟ به عنوان ابزار بازیگران سیاسی و حتی بازیگران مدنی یا آگاهانه و با حق محترم شک. شهروند نه تنها به حاکمیت بلکه به احزاب، به نهادهای مدنی، به فعالین هم شک داره و این شک محترم باید شمرده بشه. شهروند تحت فشار محرومیت میکشه، زندانی میشه، اعدام میشه، چه سیاسی و چه غیر سیاسی. شهروند کف خیابون گلوله میخوره. به مجموعه‌های مختلف از جمله سایت گزارش شاهدان نگاه کنید، witness.report.
پنل از توسعه قراره بگه، میگن متخصصین، اما شهروند باید نظارت بکنه. امکان نظارتش رو تسهیل کنید عزیزان. در درجه اول نظارتش بر خود فعالین سیاسی و مدنی و مجموعه هاشون. به شهروند مدام گفته میشه باید چنین و چنان رشد کنی تا نجات ممکن بشه، اما فعالین سیاسی و مدنی چه؟ از گفتگو بسیار گفته شد، اما برای تغییر دیگری یا با پذیرش سهم خود در تغییر. توسعه و پیشرفت الزاماتی داره، مثال سادش رعایت زمان در سخنرانی و در حضور، یا مثلا رجوع به متخصصین و صاحبان تجربه و نه محوریت خود و قدرت سیاسی گروه خود. فرهنگ شفافیت و حق حسابکشی توسط مردم رو ترویج کنیم. قدم اول از خودمون هم، تا با تأکید بر اصل نظارت بر قدرت فشار به و زندانی کردن شهروند حقخواه رو نفی کنیم، تا بتونیم عمیقاً خواستار آزادی زندانیان بشیم، حتی اگر قدرت به دست خودمون بیفته. کمپین ما و کمپین‌های دیگه برای آزادی زندانیان سیاسی طرح‌های مختلفی رو اجرا کردن. در این 2 روز همینجا در حد توانمون با دوستان اطلاع رسانی کردیم. لطفاً توجه و حمایت کنید. من هم تکرار میکنم، برای زن زندگی، آزادی و برای شهروند و حقوقش سپاسگزارم. فکر کنم اولین نفر بودین که در زمان 5 دقیقه حرفتون رو تموم کردین. سخنران آخر پنل ما خانم سوسن اکبرپور هستند که متاسفانه در جمع ما نیستن و ویدیو دادن. ایشون شریک مدیریتی کندو ونچر و بنیانگذار دموکراسی 3/0 هستند. با سلام به همگی، من سوسن اکبرپور، سرمایه‌گذار، کارآفرین و بنیانگذار پلتفرم غیرانتفاعی دموکراسی 3.0 هستم و فارغ التحصیل دانشگاه استنفورد در رشته کارشناسی ارشد مدیریت. یکی از بزرگترین نقدهایی که به جریان گذار وارد شده اینه که راهکارهای عملیتون برای گذار به دموکراسی چی هست؟ من امروز میخوام 4 پایه اساسی برای استقرار دموکراسی رو تعریف بکنم. اول راجع به توکن پایدار یا استیبل توکن که در حقیقت میتونه زیربنای اون 3 تا ستون دیگه باشه صحبت میکنم. دوم راجع به ایجاد یک رسانه غیر انتفاعی مردمی مثل NPR که به هیچ دولت و گروه و شرکت خاصی وابستگی نداشته باشه. و سوم راجع به فناوری متن باز و غیر انتفاعی یا اوپن سورس صحبت خواهم کرد برای ساختن ابزارهای آزادی. و 4م ایجاد سازمان‌های سیاسی فراملی یا احزاب. در واقع می‌خوایم مرزهای اقتصادی و سیاسی ایران آینده رو با تکیه بر شفافیت تکنولوژی ترسیم بکنیم. اجازه بدید راجع به بلاکچین و توکن پایدار یا خزانه ملی اول صحبت بکنم. سوال اینه که چطور میشه انحصار مالی یک رژیم رو شکست؟ همه میدونیم که ریال کارکردش رو از دست داده. با این توکن ما نه تنها میتونیم دارایی مردم رو در برابر تورم حفظ بکنیم، بلکه یک سیستم پرداخت مستقیم برای فریلنسرها و فعالان میسازیم که از دسترس نظارت دولت ایران و حتی دولت‌های دیگه خارج باشه. این غیرقانونی نیست، میتونه کاملا منطبق باشه با قوانین بین المللی مثل اوفک و دیگر قوانین. میتونید پروگراماتیکلی اینو ثابت نگه دارید، ولی من روی پشتیبانی ایرانیان خارج از کشور حساب میکنم. یه چند تا مثال براتون میزنم، ولی یکی از نزدیکترین مثالهای عملی التوکه کوبا هست. در حقیقت واقعا استیبل توکن نیست، این ایندکسه، یعنی قیمت واقعی و
غیر دولتی ارز کوبا رو از دل گروه‌های مخفی تلگرام استخراج میکنه تا دولت نتونه با نرخ‌های دستوری سر مردم رو کلاه بذاره و کوبایی‌های خارج از کشور میتونن به جای استفاده از سیستم بانکی دولت با USDC یا استیبل توکن‌های دیگه برای خانواده‌هاشون پول بفرستن. حالا بذارید محاسبه کنیم که ما چجوری میتونیم این توکن رو استیبل نگه داریم. ما 8 میلیون ایرانی گفته میشه که در خارج از کشور هستن. حالا فکر کنیم 5 میلیون. اگه 10% از اینها در حقیقت 500,000 نفر مشارکت کنن برای ساختن این پشتوانه و هر کدومشون $100 در ماه بذارن برای 1 سال، $100 چیزی نیست واقعا. یه وعده غذا تو لندن یا نیویورک میشه. ما میتونیم $600 میلیون برای تثبیت نرخ این ارز بذاریم. این خزانه ملی خودش میتونه یه داو باشه. در حقیقت همه این 500,000 نفر میتونن روی هر جایی که این پول میخواد استفاده بشه رأی بدن طبق قراردادهای هوشمند اور سمارت کانترکت و هیچ کس حق برداشت از این خزانه رو نداره. یعنی شفافیت مطلق است. این خزانه میتونه بودجه ستون دوم یعنی رسانه بی‌طرف و ملی باشه که جامعه ما رو از این حالت دو قطبی بیرون بیاره. پایه سوم تکنولوژی متن باز برای ساختن ابزارهای آزادی است. ما میتونستیم صدها تکنولوژی اوپن سورس بسازیم که مردم بتونن ازش استفاده بکنن. البته هنوز دیر نیست. با وایب کدینگ و هوش مصنوعی ما میتونیم لیپ فراگ بکنیم و پروژه‌ای بسازیم مثل عبور از سطح‌های اینترنتی، رایگیری، مشارکت شهروندی، افشاگری اور ویسل بلوینگ، نقشه برداری جمعی و کراود سورسینگ که میتونه در زمان بحران یا تظاهرات مردم اتفاقات رو لحظه‌ای روی نقشه گزارش کنه. پایه چهارم میتونه پایان دوران ادعاهای توخالی باشه برای گروه‌هایی که ادعا میکنن طرفداران زیادی دارن. ما با تکنولوژی پروف پرسنهود میتونیم تعداد واقعی اعضای این احزاب رو حتی بدون فاش شدن هویت اعضایش ثابت کنیم. یعنی میتونیم بدونی که امنیت کسی رو به خطر بندازیم وزن واقعی هر جریان سیاسی رو توی صندوق رأی دیجیتال بذاریم و اعضایشون میتونن روی ایشوهای مختلف رأی بدن. میخوام که خدمتتون عرض کنم واقعا فکر میکنم با تخصص، شفافیت و اتحاد مالی میتونیم مسیر گذار رو هموار کنیم، میتونیم دموکراسی رو تمرین بکنیم و اینکه این چطور این پروژه های جمعی رو با هم دیگه پیش ببریم بدون یک رهبری متمرکز. خیلی ممنونم از طراحان کنگره آزادی ایران و از همه شما که همراهمون بودید. به امید آینده‌ای روشن برای ایران عزیز. از دوستانی که در پنل هستن دعوت میکنم تشریف بیارین بالا. بعد مهدی، بعد مصطفی. آره. خب قبل از اینکه صحبتامو شروع کنم خواستم یک گله‌ای بکنم به عنوان یکی از این 6 خانم برگزار کننده این کنگره. ما دکور نبودیم. خیلی از کارهای اجرایی کردیم و خیلی از تصمیم گیری ها رو هم انجام دادیم. ما اینجا به عنوان وقتی که اعلام میشه که خانوما تو این کنگره دکور هستن، من اینو یه توهین به خودم میبینم و وقتی که در 1 ماه گذشته روی این کنگره گذاشتم. تلاش کنیم هم افزا باشیم، تلاش کنیم ببینیم که چجوری میتونیم این کنگره رو بهتر کنیم. همه چیزی که ما دور هم آوردیم یک نقطه شروعیه و ما میتونیم اینو بهتر کنیم. هیچ چیزی پرفکت نیست. اگه بخوایم یه چیزی پرفکت انجام بدیم هیچ وقت نمیتونیم انجامش بدیم. ما یه نقطه شروع کردیم، شما رو دعوت کردیم. اگه هم انتقاداتی وارده شنیدیم، امیدوارم که بعد از این با یک
حالت مثبتی به این ماجرا نگاه کنیم و تلاش کنیم ببینیم چی کار میتونیم بکنیم که بتونیم به ایران کمک کنیم. مرسی. خب حالا برسیم به اقتصاد. فکر کنم ما هنوز شروع نکرده، وقتمون تموم شد. خب ما تو این کنگره گرد هم اومدیم که با همیاری و همگرایی شرایطی رو برای ایران آزاد هموار کنیم. صحبت‌های خیلی خوبی هم شنیدیم و امیدواریم که بتونیم این راه همگرایی رو ادامه بدیم. ولی در این میان مشکلات اقتصادی کشور رو نمیتونیم نادیده بگیریم. یکی از بزرگترین مشکلات اکثر شهروندان ما توی این روزا مشکلات اقتصادیه که با این جنگ حتی در چند هفته گذشته بدتر و وضعیت حادتر هم شده. و وقتی که داریم از آینده آزاد ایران صحبت می‌کنیم، میبایست از امنیت اقتصادی، ثبات قیمت‌ها، امکان کاریابی و امید به آینده هم حرف بزنیم. چرا که مردم دموکراسی رو فقط با صندوق رأی نمیسنجن، بلکه اونو با کیفیت زندگی و ثبات پول میسنجن. اول اجازه بدین از یه سری واقعیت‌هایی که در کشور ما هست بگم. آخرین آمار رسمی کشور که حالا بازم آمار رسمی کشوره، در بهمن 404 تورم سالانه رو 68% اعلام کرده و در این بین نرخ تورم مواد خوراکی بیش از 100%. این بالاترین نرخ تورم در ایران بعد از جنگ جهانی دومه. یعنی مسئله اقتصادی ما در ایران الان مسئله کرامت زندگیه و کوچیک شدن سفره مردمه. اما اون چه جلوی ما هست فقط بحران نیست و اقتصاد ایران یک نقاط قوتی هم داره. به طور مثال برخلاف بسیاری از اقتصادهای مشابه گرفتار به بدهی خارجی بالا نیست. بدهی خارجی ایران بنا به گزارش بانک جهانی حدود 2% GDPه و همچنین ایران حدود 100 میلیارد دلار دارایی بلوکه شده در بانک‌های جهانی داره. 100 میلیارد دلار حدود 2 تا 3 سال درآمد نفتی ایرانه. هر دوی این موارد کمک میکنه که امکان بهبود اقتصاد ایران وجود داشته باشه. اما در دوران گذار به خاطر ریسک بالا و بیش از هر زمان دیگه نیاز داریم که به تصمیمات سنجیده و اعتماد و ثبات برسیم. و چند تا اصل خیلی مشخصی رو من اینجا اعلام میکنم. ما جلسات زیادی داشتیم با دوستان و بعد از هر کدومشون تقاضا میکنم در یک موردی صحبت کنم. اولین نکته‌ای که باید در دوران گذار مورد توجه قرار بگیره ایجاد شفافیت و پاسخگویی در بودجه کشوره. توی این مسیر باید با تصمیمات سنجیده و نه تصمیمات پر سر و صدا و با تغییرات حساب شده و نه جهش‌های بی‌محابا اقتصاد رو اداره کرد. باید کاری بکنیم که اقشار ضعیف احساس نکنن که این بار هم قرار قربانی نجات اقتصاد بشوند. اونا باید اولین گروهی باشن که امنیت و حمایت رو لمس میکنن و این فقط یک ضرورت اخلاقی نیست بلکه یک ضرورت سیاسی و اقتصادیه. این شفافیت رو با روش‌های مختلفی به طور مثال با گرفتن کمک از مؤسسه‌های بین‌المللی مانند صندوق بین‌المللی پول و بانک جهانی میشه به دست آورد که برنامه‌های مشخصی برای کشورهای در حال توسعه دارند. اونا برنامه‌ای دارن که هم برای دریافت آمار کمک میکنن و هم برای دادن نظریات حرفه‌ای که به صورت یک گروه سوم بی‌طرف میتونن به متخصصین داخلی کمک کنن و همچنین به شفاف‌سازی و ایجاد اعتماد کمک کنن. یکی دیگه از مهمترین
اقداماتی که باید در اوایل انجام بشه رسیدن به که شرط رسیدن به یک رشد پایدار هم خواهد بود، آروم کردن بازار است. هم در زمینه تنها راهش هم اینه که بشه تورم و نرخ ارز رو با هم کنترل کرد که نمیشه یکی رو بدون اون یکی کنترل کرد، اصلا چنین چیزی قابل رسیدن نیست و اینو بدون داشتن استقلال بانک مرکزی هم نمیشه به دست آورد. اما با توجه به پایین بودن قرض و داشتن دارایی‌های بلوکه شده، اینو میشه با توجه به علم اقتصاد کاملا یک امر قابل دسترسیه. و آخرین نکته که میخواستم بگم قبل از اینکه شروع کنیم به صحبت‌های عزیزانمون اینه که باید از تغییرات شتاب زده و تصمیمات پرهزینه و غیر قابل برگشت جلوگیری کنیم، چرا که این گونه تصمیمات منجر به بی‌اعتمادی و بی‌ثباتی و همچنین فساد در جامعه خواهد شد، فساد مالی در جامعه خواهد شد. گفتگوی ما 3 محور داره. آقای دکتر زمانی درباره یک حقیقت بنیادی صحبت خواهند کرد که عملکرد اقتصادی برای بقای دموکراسی حیاتی است. آقای دکتر قدسی در مورد اثر رفع تحریم‌ها و باز شدن تجارت صحبت خواهند کرد و بعد آقای بشکار هم در مورد چگونگی برخورد با اقتصاد دولتی صحبت خواهند کرد. و بعد از این صحبت‌ها تلاش می‌کنیم که به سوالای شما عزیزان پاسخ بدیم و صحبت‌های خودمون رو کوتاه‌تر بذاریم باشه. بفرمایید آقای دکتر هادی زمانی اقتصاددان. مرسی مریم جان. صدای من میادش؟ اجازه بدید من با این نکته بدیهی شروع بکنم که بین ساختار اقتصادی و یک ساختار سیاسی یک رابطه تنگاتنگ و متقابل وجود داره. جمهوری اسلامی نمونه بارز این مسئله است که یک ساختار سیاسی نامناسب چطور میتونه یک کشور ثروتمند و دچار فقر و فلاکت بکنه. فکر میکنم در این مورد احتیاج به توضیح زیادی وجود نداره و همه به این واقف هستیم و دوستان من در این مورد بیشتر میدونم توضیح خواهند دادش. ولی چنانچه ما موفق بشیم که حتما اینطور خواهد شدش که جمهوری اسلامی رو کنار بزنیم و به جای اون یک ساختار دموکراتیک بنا بکنیم، یک قانون اساسی دموکراتیک تدوین بکنیم، بعد با یک چالش بسیار بزرگ مواجه خواهیم شد. با این چالش مواجه خواهیم شدش که ساختار سیاسی، اگر ساختار اقتصادی آینده اگر نامناسب باشه، اون دموکراسی پایدار نخواهد بود و بعد از 5-6 سال 10 سال بعد از یه مدتی دوباره از هم فرو خواهد باشید و ما به استبداد باز خواهیم گشتش. ما باید در مورد اون ساختار اقتصادی آینده که ضروریه برای حفظ دموکراسی بر روی اون شالوده های بنیادیش بتونیم به اجماع برسیم. اگر به اجماع نرسیم اون دموکراسیمون پایدار نخواهد بودش. در این رابطه من مایلم توجه شما رو به 4 نکته جلب بکنم که این ساختار سیاسی، این ساختار اقتصادی باید چه ویژگی هایی داشته باشه. میدونم که این مسئله‌ای هستش برای آینده و نه مرحله کنونی که مرحله گذار از جمهوری اسلامیه، ولی جایی که میخواهید برسید، مقصدی که میخواهید برسید دارای پیامد هستش برای گزینه‌های کنونیتون، برای راهی که الان میخواهید انتخاب بکنید، دارای پیامدهای جدی هستش. اولین نکته‌ای که مایلم بهتون توجه شما رو جلب بکنم مسئله استبداد هستش. استبداد دیرینه ترین مشکل ایران هستش که تقریباً در تمام طول تاریخ ایران وجود داشته و باز تولید شده. اگر در آینده نخواهیم این استبداد باز تولید بشه، باید ساختار سیاسی به گونه‌ای باشه که در مقابل دولت نهادهایی وجود داشته باشه،
در مقابل حکمرانی نهادهایی در عمل وجود داشته باشه که بتونه حکومت رو، دولت رو کنترل بکنه. بهترین قوانین هم شما بنویسید، بهترین قانون اساسی هم بنویسید، اگر در میدان عمل نیروی قوی، طبقات مستقل از حکومت وجود نداشته باشه، اون دموکراسی پایدار نخواهد شد. یکی از استبداد در ایران دلایل متعددی داره، ولی یکی از دلایل پایه‌ایش این هستش که در ایران به طور تاریخی طبقاتی مستقل از حکومت وجود نداشتن، طبقات نیرومندی که بتونن در برابر دولت بایستن همواره ضعیف بودن. قدرت سیاسی، قدرت اقتصادی همیشه وابسته به قدرت سیاسی بوده. اینو در جمهوری اسلامی دید، در دوران پهلوی دیدید، در دوران قاجار دید و همینطور تا عقب برید در تمام بازه‌های سیاسی ایران می‌بینید در مراحل سیاسی. در آینده اگر بخوایم دموکراسیمون پایدار باشه، باید یک ساختار سیاسی، ساختار اقتصادی بسازیم که در اون طبقات اجتماعی وابسته به قدرت سیاسی نباشند. برای این کار سه راه حل، سه کانال عمده بیشتر نداریم. یکی تقویت بخش خصوصیه، یک بخش خصوصی که مستقل از نظام حکمرانی باشه، از قدرت سیاسی باشه. دوم تقویت نهادهای نیروی کاره، نهادهای نیروی کار مستقل، تقویت اتحادیه کارگری، اصناف و غیره و غیره. و سوم هم تمرکز زداییه، یعنی تمرکز زدایی نظام حکمرانی. این سه راه حل اصلی هستش که ما داریم. اگر نتونیم این سه کار رو انجام بدیم، دموکراسی آینده پایدار نخواهد بود. این اولین نکته هستش که مایلم بهش اشاره بکنم. نکته دوم این هستش که گرچه این سه عامل بسیار مهم هستش، ولی چگونگی انجام اونها هم به همون اندازه مهم هستش. ایجاد یک طبقه بخش خصوصی مستقل از نظام حکمرانی که وابسته به دولت نباشه از طریق خصوصی سازی بسیار مهمه. اما اگر این کار بد انجام بگیره، خودش میتونه عامل بازتولید استبداد بشه. نمونه بارزش خصوصی سازی در بعد از فروپاشی نظام اتحاد جماهیر شوروی هستش که در این مورد میدونم مصطفی کارهای زیادی کرده و توضیح خواهد دادش. این یک چالش بسیار بسیار جدی و یکی از خطرات آتی ما خواهد بودش که خصوصی سازی در ایران به نحوهی انجام بگیره که خودش دوباره یکی از دلایل پیدایش استبداد جدید خواهد بودش. نکته بعدی همین مسئله در مورد تقویت نیروی کار هم صدق میکنه. گرچه تقویت نهادهای نیروی کار بسیار ضروریه، اتحادیه کارگری و اصناف بسیار ضروریه برای تقویت یک بنیه‌ای که بتونه در برابر دولت قرار بگیره که قدرتش رو در عمل کنترل بکنه، اما مجدداً اگر این کار غلط انجام بگیره، به گونه‌ای که بر پایه تضاد آشتی ناپذیر بین سرمایه و نیروی کار باشه، این چرخه اقتصاد رو میخوابونه و ما دموکراسی وقتی که چرخه اقتصاد بخوابه، دموکراسی هم پایدار نخواهد بودش. اتحادیه‌های کارگری، اصناف باید به گونه‌ای تقویت بشن و ساخته بشن که بر پایه تعاون بر سرمایه و توسعه اقتصادی بتونن حرکت بکنن. در غیر این صورت آینده دموکراسی ما دچار چالش‌های بسیار جدی خواهد شدش. نکته سوم همین مسئله در مورد تمرکز زدایی هم صدق میکنه. گرچه تمرکز زدایی شرط ضروری برای توسعه پایدار هستش، اما اگر این تمرکز زدایی به شکل ناصحیحی انجام بگیره، به شکل نادرستی انجام بگیره، خودش میتونه به یکی از عوامل استبداد و عقب ماندگی توسعه اقتصادی تبدیل بشه. من در موارد متعدد، در کشورهای متعدد، در پروژه‌های متعدد، بین‌المللی متعدد دیدم در جاهایی که این تمرکز زدایی بد انجام گرفته، مشکلات اقتصادی بسیار بزرگی به وجود آمده. برای مثال بخش قابل ملاحظه‌ای از ثروت کشور میتونه در دوباره
دوبار به هدر بره. علاوه بر اون پروژه های محلی کوچک میتونن پیشبرد پروژه های محلی کوچک میتونن پیشبرد پروژه های ملی رو به گرو بگیرن و باعث کند شدن و حتی توقف اونها بشن. تمرکز زدایی باید در ایران به صورتی انجام بگیره که به کارآمدی اقتصادی، به کارآمدی نظام اقتصادی و به کارآمدی نظام سیاسی صدمه نزنه و به مانعی در برابر پیشبرد پروژه های بزرگ ملی تبدیل نشه. در غیر این صورت ما مشکل بسیار جدی تولید خواهیم کردش. نکته بعدی که نکته دومی که مایلم بهش اشاره بکنم ضرورت توجه به عدالت اجتماعی هستش. الان حدود 40% جمعیت ایران زیر خط فقر قرار دادن. بدون توجه به عدالت اجتماعی و حل مسئله فقر در ایران دموکراسی ایران پایدار، دموکراسی آینده ایران پایدار نخواهد بودش. ولی توجه شما رو به این جهت میکنم که در ایران با توجه به مشکلاتی که داریم فقر رو نمیتونید از طریق سیاست‌های باز توزیعی حل بکنید. حل فقر در ایران مستلزم تولید ثروت و رشد اقتصادی هستش. برای حل فقر ما احتیاج داریم، برای حل معضل فقر احتیاج داریم که برای حداقل 2 تا 3 دهه بتونه اقتصاد ایران با نرخ رشد برابر 8 تا 10% حرکت بکنه. اینکه چگونه به این کار رو میتونیم انجام بدیم میدونم مهدی کارهایی کرده که توضیحات بیشتری خواهد دادش. و مسئله آخر مسئله محیط زیست هستش که یکی از سخنران‌ها به اون اشاره کردش. با توجه به زیان‌هایی که به محیط زیست ایران زده شده باید مسئله محیط زیست و توسعه پایدار در دستور کار قرار بگیره. اما بار دیگه بهتون توجه شما رو به این جلب میکنم که انجام این کار موقعی میسر خواهد بودش که با تولید ثروت و نرخ این کار رو به طوری پیش ببرید که بتونه با تامین رشد اقتصادی هم همراه باشه. اگر محیط زیست رو، پروژه های تامین محیط زیست رو به گونه‌ای تعریف بکنید که در تضاد با نرخ رشد اقتصادی انجام بگیره، با توجه به مشکلات اقتصادی بزرگی که ما داریم ریسک بزرگتر این هستش که محیط زیست نادیده گرفته خواهد شدش. بنابراین چالش اقتصاددان‌های ما این هستش که توجه به مسائل محیط زیست رو به گونه‌ای فرمول بندی بکنن که بتونه با نرخ رشد اقتصادی همراه باشه. دکتر زمانی، دکتر مهدی قدسی اقتصاددان ارشد در مؤسسه مطالعات اقتصادی بین‌المللی وین نفر بعدی است. خیلی ممنون دوستان که با وجود اینکه خسته هستید همچنان در این سالن هستید و خب تشکر میکنم از برگزار کنندگان که یه همچنین ابتکار عملی رو به خرج دادن که بتونن گروهی متکثر با ایده ها و طیف‌های مختلف رو گرد هم جمع بیارن که بتونن فقط حرفای همدیگر رو به همدیگه بگن و خب عاملی بشه که یه سازوکار جدید ایجاد بشه و یک نهادی ایجاد بشه. و خب من همینجا از واژه نهاد استفاده میکنم و ارتباط میدم صحبت‌های خودم رو با صحبت‌های هادی و اون هم این هست که از کتاب دارون اژموغلو و جیمز رابینسون شروع میکنم، 2 نوبلیست اقتصادی که کتاب چرا ملت‌ها شکست میخورن شروع میکنم. خب بر اساس وقایع تاریخی که در کشورهای مختلف اتفاق افتاده و این 2 نفر بررسی میکنن میگن که کشورهایی که نهادهای فراگیر دارن کشورهایی هستن که کشورهای دموکرات هستن و کشورهایی که نهادهای غیر فراگیر دارن کشورهایی هستن که غیر دموکرات هستن و خب کشورهای غیر دموکرات کشورهایی هستن که شکست میخورن. من میخوام این 2 نفر راجع به ایران صحبت نمیکنن، در تاریخ ایران هیچ دخالتی نکردن، ولی خب من میام تمثیلش رو برای ایران مشخص میکنم و توضیح میدم که این چگونه میتونیم ما از این برون رفت داشته باشیم از طریق همین نهاد متکثری که اینجا دور هم قرار هست شکل بگیره و آینده ایران رو رقم بزنه. خب جمهوری اسلامی از سال 1982 در
بحبوحه جنگ خب اون موقع 20% اقتصاد ایران اقتصادی بوده که اقتصاد عمومی بوده. خب قبلتر خب اقتصاد عمومی ایران اقتصادی بوده که فقط هزینه‌های دولت از طریق اون پرداخت می‌شده. خب زمان شاه هم اقتصاد خیلی شکوفایی داشته، توسعه اقتصادی داشتیم. سال 1976 ما بیشترین سرانه درآمدی کشور رو داشتیم به خاطری که شاه میتونست با ارتباطات خوبی که با دنیا برقرار میکرد نفت بفروشه و اون نفت رو تزریق میکرد به بدنه اقتصادی جامعه و توسعه عظیمی رو در اون سالها به وجود آورد. و خب در سالهای 78 و 79 میلادی به خاطر کاهش فروش نفت خب اون یک رکودی به وجود اومد که خب اون هم ممکنه کاتالیزوری بوده باشه برای انقلابی که در سال 57 به وجود اومد. بعد از اون جمهوری اسلامی توسط یک سیستم سرکوبگر تونست نهادهای فراگیر رو غیر فراگیر کنه. تبعیض خیلی صحبت شد امروز راجبش. تبعیض از همون ابتدا شکل گرفت و خب بدنه اقتصادی که بدنه اقتصادی پرایوت یا خصوصی بود به مرور کنار زده شد. خب در یک همچین نظامی که نهاد فقط نهاد جمهوری اسلامی هست و نهادهایی که حول اون شکل گرفته، باعث شد که این نهادها، سپاه پاسداران و نهادهای مختلفی که در این نظام سیاسی هستند از منافع اقتصادی بزرگتری بهره مند بشن. در دوران آقای روحانی این 20% یعنی به مرور تا دوره آقای روحانی این 20% میرسه به 80-85% کل اقتصاد. یعنی بودجه کشوری که برای یعنی تفریغ بودجه کشور در پایان دوره آقای روحانی به این شکل بوده که علاوه بر هزینه‌های دولت، بودجه بخش عمومی، بودجه دولت، بودجه شرکت‌های خصوصی، بودجه شرکت‌های عمومی به میزان 80-85% کل اقتصاد ایران میرسه. یعنی این نشون میده که این نهاد یک نهاد، این کشور بر پایه یک نهاد فراگیر نیست، بر پایه یک نهاد استخراجی هست. این نهاد استخراجی میاد منافع اقتصادی و سیاسی رو از بقیه جامعه میگیره و به شکل بسیار اینفیشنت، به شکل بسیار ناکارا این رو تولید میکنه. تولیدات ایران به صورت ناکارا داره انجام میشه و خب در این وسط اون تحریم هایی که میاد نهاد قدرت این تحریم ها رو میگیره و خواهان این تحریم ها هست. این تحریم ها باعث میشه که این ناکارآمدی بیشتر هم بشه، افیشنسی اقتصاد پایین بره، واردات هزینه بر بشه، صادرات هزینه بر بشه و رکود اقتصادی رو ما شاهدش باشیم. در طی 10-15 سال اخیر که هم تحریم ها سنگین تر شده، هم نهادهای قدرت غیر فراگیرتر شدند، باعث شده که ما یک استگنیشن 10-15 ساله رو داشته باشیم و خب فقر افزایش پیدا کرده، تورم افزایش پیدا کرده و حالا حالتی رو تصور بکنیم که بعد از گذار، که حالا ما اینجا صحبتمون روی گذار و نحوه گذار نیست، بلکه این هست که بعد از گذار اگر یک نهاد فراگیر داشته باشیم، یک حکمرانی فراگیر داشته باشیم، چه اتفاقی میفته؟ خب ما یک مطالعه داشتیم اوایل ژانویه که این مطالعه رو پخش کردیم، منتشر کردیم و در این مطالعه اومدیم بررسی کردیم که ببینیم که اگر تحریم ها برداشته بشه چه اتفاقی برای اقتصاد ایران و اقتصاد جهان میفته. اگر علاوه بر اون این ناکارآمدی تبدیل بشه به یک اقتصاد کارا مشابه اون که مثلا در ترکیه هست، یا بهتر از اون در کره جنوبی هست، چه اتفاقی برای اقتصاد ایران میفته؟ محاسبات ما نشون میده که اگر ما تحریم ها رو برداریم به فاصله مثلا 5 سال تا 10 سال در یک میان مدت تا بلند مدت، اقتصاد ایران میتونه 80% رشد داشته باشه. یعنی اگر شما به فاصله 5 ساله این رو در نظر بگیرید، سالی 10-12% رشد اقتصادی هست، فقط با وجود حذف تحریم هایی که از سال 58-59 روی اقتصاد ایران اعمال شده. اگر در نظر بگیریم که کارایی اقتصادی ایران، کارایی تولیدی ایران به کره جنوبی برسه، این رشد اقتصادی در این بازه 5 تا 10 ساله میتونه 380% به حجم اقتصادی ایران افزایش بده، افزایش پیدا بکنه. خب اینها همه نشون میده که ما نیازمند یک نهاد فراگیر هستیم. این نهاد فراگیر نهادی باید باشه که تمامی بدنه‌های اجتماعی و بدنه‌های اقتصادی رو حول یک
محور جمع بکنه که بتونه اینها با هم دیگه یک چک و بالانسی برقرار بکنن. این چک و بالانس ها حالا نهادهای دیگری رو میخواد. اینجا راجع به چک و بالانس اصلا صحبت نشد، فقط صحبت شد که ما در دموکراسی هم چند رنگ هستیم، همه چی میخوایم، ولی ساختاری که ما بهش نیاز داریم که این چک و بالانس رو برقرار بکنه اصلا راجع بهش صحبت نشد. یک بحث حقوقی، یک بحث این که نهادهای قدرت و نهادهای سیاسی چه ساختارهایی باید داشته باشد که نگذارن در آینده ایران یک نهاد اقتدارگرای استخراجی به وجود بیاد. آقای دکتر مصطفی بشکار، دانشیار اقتصاد در دانشگاه ایندیانای آمریکا هست. 5 ثانیه وقت دارم که 5 ثانیه از وقت گذشته. 5 ثانیه گذشته. خیلی تشکر میکنم از مریم برای برگزاری این جلسه و برای در واقع یه جلسه در مورد اقتصاد داخل این کنگره قرار دادید. خیلی به نظرم مناسب بود. من صحبتامو در ادامه صحبت‌های هادی جان و مهدی جان ادامه میدم. اینا صحبت‌هایی که کردید در این مورد که ما اگه دموکراسی می‌خوایم که در واقع هدف اصلی این میتینگ اینه که در مورد دموکراسی، حقوق شهروندی و تکثر اینجوری چیزا صحبت بکنیم. نقش اقتصاد اینجا چیه؟ نقش اقتصاد همونطور که هادی جان فرمودن، اگر که ما ساختار اقتصادی ایران رو عوض نکنیم قطعاً به دموکراسی نمیتونیم برسیم. اگه یه بازه کوتاهی هم یه ظاهر دموکراسی داشته باشیم به خاطر اون قدرت متمرکز اقتصادی که دولت ایران داره، نهایتاً این قدرت متمرکز اقتصادی تبدیل میشه و خودش رو تحمیل میکنه به جامعه و همونجوری که در مثال روسیه مثلا مشاهده شده، خب خیلی امیدوار بود که بعد از فروپاشی شوروی ما به یک در واقع دموکراسی نسبی حداقل توی روسیه برسیم و این خب اتفاق نیفتاد. و من حرفی که میخوام بزنم در مورد همون مسئله‌ای که ایشون فرمودن که اقتصاد ایران خب دولتیه. همونطور که مهدی هم گفت حدود 80% تولید ناخالص ملی به نحوی از طریق دولت انجام میشه، در تحت کنترل دولته. خب شما میتونید تصور کنید که این مقدار از مونوپولی و انحصار در اقتصاد ملی با دموکراسی کاملا تناقض داره. هر کسی این قدرت دستش باشه میتونه خیلی راحت جلوی فرایند دموکراسی رو بگیره. یه گزارشی هست در سال 2013 فکر می‌کنم رویترز اینو منتشر کرد که میگه که فقط یک نمونه ستاد اجرایی که تحت فرمان امام یا همچین چیزی هستش و تحت مدیریت و نظارت ولی فقیه هست، این نزدیک 100 میلیارد دلار دارایی داره که برای اقتصاد ایران این عدد خیلی عدد بزرگیه. خب یکی از پیشنهادهایی که میشه بلافاصله اینه که باید این خصوصی سازی بشه، یعنی باید بیاد دست بخش خصوصی. در این مورد متاسفانه یه خبر بدی داریم ما، اونم اینه که هیچ وقت این موفق نبوده. در کشورهایی که یک اقتصاد دولتی داشتن تلاش برای خصوصی سازی نهایتاً به تشکیل اولیگارشی در واقع منجر شده. مثال اصلیش همین روسیه هست، جای دیگه هم داریم. اینو من در مورد روسیه یک موضوع بگم که به چه شکل به این مسئله رسیدیم. یلتسین در سال 96 که میخواست دوباره برای انتخابات ریاست جمهوری در واقع رقابت بکنه، خیلی آن پاپولار، خیلی در واقع در نظرسنجی ها خیلی پایین بود و کاری که کرد با یه سری از افرادی که از نظر اقتصادی یه مقدار قدرتمند بودن یه تبانی کردن و یه قولهایی رد و بدل شد که اونا کمک کردن که نهایتاً ایشون رئیس جمهور بشه دوباره و از اون طرف هم دولت قول داده بود به اینها که دارایی‌های ملی رو به نحوی به اینا برسونه. و روشی هم که اتفاق افتاد این بود که دولت یلتسین مشکل بودجه داشت، کسری بودجه و نیاز به وام داشت. این وام ها رو از یه سری بانک های خصوصی گرفت و این بانک های خصوصی که در واقع روسیه بودن، اینا خودشون که پولی نداشتن، اینا در واقع اون درآمدش، اون پول رو از منبع سپرده های خود دولت استفاده کردن، به خود دولت وام دادن و دولت هم برای اینکه برای وامش یه وثیقه بذاره، وثیقه‌اش تمام این دارایی‌های ملی بود، حتی نفت.
و همونجور که پیش بینی میشد و شاید حتی طراحی شده بود، دولت ورشکست شد و این بانک‌های خصوصی تمام این دارایی‌ها رو تصاحب کردن. خب این روشیه که باز هم اتفاق افتاده، تو ایران هم اتفاق افتاده، تو همین آزادسازی یا خصوصی سازی که فکر می‌کنم از سال 84 تو ایران اتفاق افتاد. گفتن خب بیاین می‌خوایم اینا رو بفروشیم، یه سری دارایی‌ها رو. ولی خب وقتی که اقتصاد ایران 30-40% خصوصیه و 70-80% دولتیه، خب مسلماً بخش خصوصی توان خریدن اینو نداره. ولی راهی که براش هست اینه که دوباره دولت به یک سریا یک رانتی بده، بگه اصلا این دارایی‌ها رو مجانی من به شما میدم. عملاً با یک کارهای شعبده بازی‌هایی که انجام دادن، مثلا اومدن باز به صورت قسطی اینا رو فروختن که عملاً با یک در واقع نرخ‌های خیلی پایین ارزش و باز هم اون به اون نتیجه مطلوب ما نرسید. من فکر می‌کنم چقدر من وقت دارم ادامه بدم؟ اگه در ادامه صحبت میشه کرد، من فقط میخوام بگم که طبق مشاهداتی که داشتیم و طبق همین محاسبه خیلی ساده که بخش خصوصی کوچیکه، بخش دولتی بسیار بزرگه، خصوصی سازی به طریق غیر رانتی اصلا امکان پذیر نیست. بنابراین ما باید یه خلاقیتی به خرج بدیم، یه راهی پیدا بکنیم که مالکیت دولتی کم بشه، ولی این از طریق خصوصی سازی اصلا امکان پذیر نیست. و من حالا یک پیشنهادایی دارم که اگر وقت می بود میتونستم بگم که جامعه مدنی چطوری میتونه در واقع این کار رو انجام بده بدون اینکه ما فرآیند خصوصی سازی انجام بدیم. خیلی ممنون. ما 30 دقیقه دیر شروع کردیم، درست الان 10 دقیقه عقبیم، ولی در واقع 20 دقیقه وقت داریم. حالا تلاش می‌کنیم همه 20 دقیقه رو استفاده نکنیم. خواستم از این سوالایی که اینجا من سوالایی که دادن رو میپرسم، شما میتونین اونجا بذارید. سوالی که دادن آنلاین: چگونه میتوان رشد اقتصادی را به گونه‌ای هدایت کرد که به نابرابری بیشتر منجر نشود؟ شما میخواید؟ وقتی به نظر میاد فکر میکنم این سوال تعریف و پاسخ واضحی داره. ما کشورهای متفاوتی داریم در اروپا که کشورهای رفاه هستن، دولت‌های رفاه هستن. ما دلیلی نداره بخوایم یک سیستم حتما از لحاظ فلسفی بخوام صحبت بکنم کمونیستی یا لیبرال یا نئولیبرال رو بخوایم اینجا تفسیر و توضیح بدیم. ولی خب کاری که میشه انجام داد این هست که این اقتصاد فراگیر اقتصادی هست که بتونه تمامی بدنه‌های جامعه رو مشغول بکنه، اشتغالزایی رو فراگیر بکنه. با اشتغالزایی میشه نابرابری‌ها رو کم کرد. هر وقت که این نابرابری‌های درآمدی وجود داشته باشه بین اقشار مختلف جامعه، بین جنسیت‌های مختلف جامعه، بین اسکیل‌های مختلفی که در بازار کار هستن، خب میشه سیاست‌های توزیعی رو استفاده کرد که بیاد مالیات رو از یه قسمتی بیشتر بکنه و اون رو توزیع بکنه به قسمت‌های کم درآمدتر. و این چیزی هست که در کشورهای اروپایی چندین و چند سال داره اجرا میشه و فکر نکنم این مشکلی باشه که در آینده ایران ما اگر بخوایم آینده دموکراتیک رو متصور بشیم برای ما چالش سنگینی باشه اگر ما تمامی این چیزهایی که تا الان اجرا شده رو بتونیم دوباره در ایران هم اجرا بکنیم. سوال بعدی: با توجه به حجم خرابی‌هایی به بار آمده در اثر جنگ جاری به نظر می‌رسد، سوال رو برداشتم ولی از قبل خونده بودن نوشته بودن که به نظر می‌رسه که آینده ایران آینده سختی خواهیم داشت. به نظر شما اولویت‌های اقتصادی و توسعه در ایران پس از جمهوری اسلامی چیست؟ شما می‌خواید آقای زمانی؟ بله من سعی می‌کنم، ولی قبل از اینکه این پاسخ رو بدم دوست دارم در مورد سوال قبل یه چیز اضافه بکنم. ببینید در ایران با توجه به مشکلاتی که داریم، این درسته که باید اقشاری که زیر فقر قرار دارن به کمک بکنید غیره و غیره، همه اینها درسته، ولی در این حال باید توجه داشته باشید اینا اگر بخواید از مسیری برید که بر اساس
توزیع ثروت باشه، دادن امکانات باشه، هزینه اون با سرعت فزاینده‌ای، با سرعت وحشتناکی افزایش پیدا خواهد کردش و به سطحی میرسه که توسعه اقتصادی رو متوقف بکنه، هزینه یک دولت رفاه. این یک خطر بسیار بسیار جدی هستش که باید از اون اجتناب بکنید. بهترین راهی که میتونید این کارو بکنید که رشد اقتصادی تولید بکنید. حل مسائل ایران مستلزم توزیع ثروته و مسئله حل نابرابری ها از طریق توانمند کردن نیروهای ضعیف در فرایند تولیده که به اینا کمک بکنید که کار تولید بشه، صاحب کار بشن، مزد خوب بگیرن. از اون طریقه که شما میتونید برابری و ثروت رو تولید بکنید. اگر برید به سمت سیاست‌های توزیعی، به سمت صرفاً دولت رفاه، سریعاً بودجه بسیار بالا خواهد رفتش، کسری بودجه انقدر شدید خواهد شدش، تورم انقدر بالا خواهد شدش، اقتصاد از هم فرو میپاشه. با توجه به سطح مشکلاتی که داریم ما، 40% جمعیت ایران زیر خط فقره و یک دولت رفاهی که بخواد این مسئله را از طریق سیاست‌های باز توزیعی حل بکنه، سریع به مشکل برمیخوره. اما در رابطه با سوال که مطرح کردید، به نظر من اولین قدمی که وجود داره این استش که نیروهای نظامی از اقتصاد خارج بشن، صحنه اقتصاد رو رها بکنن. دوم، باید فضای اقتصادی ایران، فضای کلانش، سیاست‌هاش منظم بشه، قانونمند بشه تا بتونه. شما قبل از اینکه اقدام به خصوصی سازی بکنید باید فضای اقتصاد کلان رو منظم بکنید، قانونمند بکنید تا در اونجا بتونه بخش خصوصی احساس بکنه که میتونه وارد صحنه بشه، میتونه وارد رقابت بشه. بخش خصوصی ایران گرچه کوچک هستش ولی بسیار توانمنده به طور بالقوه و اگر یک محیط عادلانه‌ای براش به وجود بیادش، یه اقتصاد کلانی بیادش که قانونمند باشه، در اون صورت میتونه وارد بشه، وارد فعالیت‌های اقتصادی بشه و ایران امکانات بسیار قابل توجهی بالقوه داره که بتونه تولید ثروت بکنه. من مشکل رو در اون کمبود امکانات نمیبینم، بیشتر در مشکل رو در قانونمند کردن فضای اقتصادی ایران میبینم و مهمتر از اون این هستش که برای حل مشکلات ما به سمت راه حل‌های نادرست بریم. از اون من خطر بیشتر میترسم که برای حل یک مشکل بزنیم، چه میگن اون مثالی که داریم که ابرو رو میخوام بزنن چشمشو کور بکنن، اون خطر جدی هستش که در برابر ما قرار داره که به خاطر حل مسئله فقر بریم سمت مشکلاتی که فقر رو به تشدید بکنه. سوال آخرم که قبل از اینکه این سوالا رو بردارن خونده بودم و از مصطفی میپرسم و آخرین سوال پنل. اولین کاری که باید بعد از گذار انجام بشه برای اقتصاد ایران چی است؟ سوال خیلی خوبیه. فکر می‌کنم ببینید، من یه چیزی که تصور می‌کنم از بعد از ترانزیشن، بعد از اینکه حالا به امید اینکه دموکراسی برقرار بشه، حکومت عوض بشه، حکومت نرمالی وارد صحنه بشه، ما برای چند سال اول مشکل رشد اقتصادی نداریم. یعنی این تصور منه، برای اینکه همین که مردم بدون تحریم، بدون تبعیضایی که دولت اعمال میکنه، بدون ترس از کار اجتماعی برگردن سر کارشون، این خودش رشد زیادی ایجاد میکنه. یعنی ما الان از این داریم، این شانس رو داریم به هر کسی که دولت بعدیه، اینکه انقدر اقتصاد ظرفیت‌های استفاده نشده داره الان که رشد خیلی راحته، مگر اینکه یه کارهای خارق‌العاده دولت انجام بده که مثلا تورم‌های شدید انجام بشه، روز اول بگه ما می‌خوایم مثلا در واقع باز توزیع‌های شدید انجام بدیم که اون ممکنه مشکلات زیادی ایجاد بکنه. ولی در چند سال اول رشد اقتصادی برای یه همچین کشوری کار دشواری نیست. ما مشکل رشد اقتصادی رو بعد از 5-6 سال خواهیم داشت که اونجاست که دیگه این رشد ساده تمام شده، مردم برگشتن سر کار، روابط بین‌المللی در واقع دوباره استبلیش شده و از اون به بعدی که ما باید با رشد بهره‌وری و تکنولوژی تو کشور
در واقع رشد اقتصادی ایجاد بکنیم که اون قسمت سختشه. بنابراین اولین کاری که بعد از حالا رهایی به امید رهایی انجام بدیم اینه که بذاریم کشور نرمال باشه، روابط بین‌المللی دوباره شکل بگیره، مردم برگردن سر کاراشون، اقتصاد از انحصار مثلا سپاه و اینجور نهادها در بیاد و اون برای اون کار اوله به نظر. خیلی ممنون و خیلی ممنون از همه حضار اینجا، افرادی که از ایران، از شبکه زن زندگی آزادی این کنگره رو تماشا کردن. آقای زمانی قراره که یک پیام پایانی بخونن. بفرمایید. خیلی ممنون. همه شب برمی آید از این شب صوت غمگین محبوسی از حجره تن. آه ای آزادی، آه ای آزادی، وطنم قلب من است، قلب من زندانی است. خب امیدوارم که جلسه‌ای که برگزار شد در 2 روز براتون مفید بوده باشه. برای خود من بسیار الهام بخش بود، بسیار امیدوار کننده بود و در مسیری که با همدیگه داریم ادامه میدیم فوق‌العاده به من انرژی داد و به همکارانم در تیم برگزار کننده. از تک تکتون ممنونم که تشریف آوردید. بارها میتونم اینو بگم، واقعا ممنونم از اینکه به این پاسخ جواب مثبت دادید، به این دعوت پاسخ مثبت دادید و تشریف آوردید به این کنفرانس. پیام هایی که از داخل ایران و خارج از ایران داشتم همشون بر نیاز به این دور هم جمع شدن، در آغوش گرفتن و صحبت کردن رو تذکر میداد. بیشتر از اون همه تقریبا بدون استثناء معتقد بودن که نکنه این کار ادامه پیدا نکنه آنچه که شروع شده همینجا با چند سخنرانی خاتمه پیدا بکنه. من از طرف تیم برگزار کننده به همه شما و به همه عزیزانی که این برنامه رو میبینن تعهد میدیم که این کاری که شروع شده، کنگره آزادی ایران، با تمام قدرت و با یک سازمان عالی ادامه پیدا خواهد کرد. نه تنها ادامه پیدا خواهد کرد، بلکه هر روز تعداد بیشتری رو به این جمع فرا خواهیم خوند، گروه‌های بیشتری رو به این جمع فرا خواهیم خوند، با آدم‌های بیشتری صحبت می‌کنیم، عضو خواهیم گرفت و از منابع و امکانات و دارایی‌های تک تک ایرانی‌ها استفاده خواهیم کرد برای اینکه اهداف این کنگره بیشتر و بهتر به جلو بره. همونطوری که افراد مختلف، سخنرانان مختلف گفتن در سخنرانی‌هاشون، حتما اختلاف نظر هست. اینجا درست نشده که حزبی شکل بگیره که همه صداها رو بخواد یکسان بکنه برای اینکه یک ایدئولوژی رو، یک نگاه
خاص رو به جلو ببره. اینجا اون جاییه که همه باید احساس بکنن که امنیت دارن، صداشون رو بلند بکنن، حرفشون رو بزنن، حرفی که سالهای سال شنیده نشده، حرفی که همیشه سرکوب شده. امیدوارم که این اتفاق اینجا بتونه بیفته. اما برای اینکه صحبت‌هایی که کردیم بتونه جمع‌بندی بشه، ما سعی کردیم که همه اینها رو در یک گزارش، انقدر بیانیه صادر میشه که واقعا از این لفظ بیانیه آدم ممکنه زده شده باشه، یک گزارشی از جلسه رو که دوستان من، همکاران من درافت کردن، آماده کردن رو براتون میخونم. امیدوارم همه موافق باشید. اگر هم کسی مخالفتی داشت حتما میشنویم، ولی این رو به عنوان گزارش این 2 روز منتشر خواهیم کرد و کار رو از این به بعد ادامه خواهیم داد. همونطوری که گفتم تازه شروع کاره و از این به بعد با قدرت ادامه خواهیم داد. نخستین گردهمایی کنگره آزادی ایران در روزهای 8 و 9 فروردین 1405 در لندن با حضور جمعی از کنشگران سیاسی، مدنی، حقوقی و متخصصان ایرانی برگزار شد. من اینجا بگم که این توی چیز نیست، اینجا پولش توسط کارآفرینان ایرانی تامین شده، از طرف هیچ دولت، هیچ سازمان، هیچ شرکت خارجی هیچ ارتباطی وجود نداره، هیچ کاری انجام نشده. این رو شاید قبلا باید تو همین جلسه میگفتم، توی وبسایتمون هست، ولی فکر کردم که اینجا بگم بد نیست. این گردهمایی گامی در جهت شکل‌گیری به یک مسیر منسجم و کثرت‌گرا برای گذار دموکراتیک ایران به شمار می آید. این کنگره با احترام گذاشتن به رقابت‌های طبیعی احزاب و قدرشناسی از انباشت تجربیات آنها، آغاز یک فرایند سیاسی مدنی برای دموکراسی سازی و عبور از وضعیت پراکنده کنونی به سوی همافزایی میان نیروهای متنوع اپوزیسیون و جامعه مدنی ایران بود. کنگره آزادی ایران کثرت‌گرایی را مهمترین روش رسیدن به جامعه دموکراتیک می‌داند که از مسیر گفتگو، رواداری و ایجاد سازگارهای همکاری میان دیدگاه‌های متفاوت محقق می‌شود. این کنگره متعهد می‌شود که نه یک ساختار بسته، که بستری باز در حال تکوین و رو به گسترش باشد که هدف آن ایجاد ظرفیت برای همکاری و شکل‌دهی به همگرایی ملی است. برای تبدیل این گفتگوها به کنش جمعی، فرایند ایجاد دبیرخانه هماهنگ کننده کنگره آزادی ایران آغاز می شود. نهادی که وظیفه آن تقویت همافزایی میان نیروهای سیاسی، مدنی و تخصصی و کمک به تدوین مسیرهای عملی برای دموکراسی سازی، آزادی و عدالت در ایران است. کنگره آزادی ایران با درک تنوع دیدگاه‌ها درباره درگیری‌های نظامی، با آنکه سیاست‌های جمهوری اسلامی را عامل اصلی بحران می‌داند، تداوم جنگ را به زیان مردم ایران دانسته و بر ضرورت توقف فوری آن به نحوی که در خدمت امنیت و منافع مردم ایران باشد تأکید دارد. کنگره کشتار غیر نظامیان، تخریب زیرساخت‌های حیاتی و هر گونه اقدام نظامی با رویکرد به هر قیمتی را مردود دانسته و نسبت به مداخله خارجی در تعیین آینده سیاسی ایران هشدار می‌دهد. این کنگره از تمامی نیروهای دموکراتیک، کنشگران مستقل، متخصصان، جوانان و فعالان جامعه مدنی در داخل و خارج از کشور دعوت می‌کند تا با پیوستن به این مسیر در ساختن آینده‌ای آزاد، دموکراتیک و سکولار برای ایران مشارکت کنند. اتمام بیانیه. اگر کسانی هستند یا دوستی هستش که مخالفت جدی با هر کدوم از بندها داره میشنویم، اگر نه بفرمایید. مال زخمی رو رها کردن به
با دوستانی که همین نظر رو داشتن مفصل صحبت شد. آقای دهقان زحمت کشیدن، با همه دوستان صحبت کردن. همونطور که دیدید قیدی آورده شده بود که به نحوی که به منافع مردم ایران ضربه نزنه. بنابراین اون قید فوریت با این قید به نحوی بود. بنابراین فرمایش شما دیده شده بود تو این متن. امیدوارم که با این قید نظر دوستانی هم که معتقد بودن که منافع مردم ایران باید بهش رسیده بشه تأمین شده باشه. آقای شمس بفرمایید. من معتقد هستم که پایان دادن به جنگ نکته درست نیست، اما این جنگ فقط علیه جمهوری اسلامی نیست. یعنی پایان دادن به جنگ علیه جمهوری اسلامی باید همزمان باشه با پایان دادن جنگ علیه مردم ایران از سوی جمهوری اسلامی. بنابراین این نکته است که به اعتقاد من میتونه این مسئله رو حل بکنه. اگر قرار است که جنگی علیه جمهوری اسلامی به پایان برسه، جنگ جمهوری اسلامی علیه مردم غیر نظامی هم باید. ببینید فکر می‌کنم که اگر به متن توجه بکنیم، در ابتدا گفته شده که مسبب این جنگ جمهوری اسلامیه، در این که شکی نیست. بعدم عبارتی که اینجا نوشته شده توسط همه عزیزانی بوده که دوستانی نمایندگانی از این طیف فکری بوده که گفتن که باید طوری جنگ تموم بشه که امنیت و منافع مردم ایران تأمین بشه. ما این قید به نحوی رو توش آوردیم. بنابراین فکر می‌کنم که نظر دوستان آیه چمنان رو بفرمایید. اجازه بدید آیه تقوی بفرمایید. اجازه بدید. خیلی خوب. اجازه بدید. ببینید فرمودن که روش‌های دموکراتیک استفاده بکنیم. اگر الان ما در این جمع رأی بگیریم و با این اکثریت با این رأی موافق باشن مسئله ایجاد میشه. جانم؟ بله ماینوریتی ریپورت. اگر موافق باشید این به نظرم نظر درستیه. اگر موافق باشید این رو به عنوان نظر اکثریت منتقل بکنیم، یه ماینوریتی ریپورت پایینش میذاریم، مینویسیم که آقا اقلیتی هم در جلسه وجود داشتن که معتقد بودن، اونو اون وقت دوستان دیگه.
دوستان نه عرضم اینه که یه لحظه دوستان اجازه میدید، یه لحظه دوستان اجازه میدید، یه لحظه دوستان، یه لحظه اجازه میدید. من میخوام اینو گفتم به خاطر اینکه یک حرفی بزنم. ما الان نظرسنجی هایی که تا حالا انجام دادیم قسمت بزرگش خواستار این هستش، ولی من میخوام بگم که ما نمیتونیم بگیم که آقا نظرات مختلفی هست بس چی نگیم. من به نظرم فرمایش آقای تقوایی درسته، ما باید یک نظر رو بگیم، یک ماینوریتی ریپورت هم زیرش بذاریم. این گزارش، اگر اسمش رو گذاشتیم گزارش، این میتونه این اتفاق بیفته. ببخشید آقای زمانی، دو مورده این خیلی خوبه، ولی منوط به این که بدونیم اکثریت واقعا کدوم گزینه رو میخوان و اقلیت کدوم گزینه. من به عنوان آدم ضد جنگ همون اندازه که جنگ رو نمیخوام، جمهوری اسلامی رو هم نمیخوام. یعنی سقوط جنگ و توقف جنگ برای من مطلوبه، ولی این به این هیچ کدوم دیگری رو نفی نمیکنه. ببینید چند تا مسئله است. اجازه بدید. من فکر میکنم که آقای ببخشید اسمش نه یه لحظه بفهم. بسیار خوب. ببینید من فکر نمی کنم که صحبت کردن در یک جلسه 200-300 نفره ما میتونیم به یک متن برسیم. من خواهشم اینه اگر موافق باشید حالا ببینید ببخشید دوستان یه پیشنهادی دادن، اجازه دارم پیشنهاد بفهم. یکی از عزیزان پیشنهاد دادن که 24 ساعت زمان باشه برای همه این متن ارسال بشه، نظرات جمع بشه، یه حق و اصلاح بشه. اجازه بدید یه حق و اصلاح بشه، بعد دوباره نظر در واقع به معرض دید گذاشته بشه. اون موقع یه رأی قاطعی از جمع گرفته بشه، یعنی نظر اکثریتش بشه. بفهم. جناب زمانی، ببینید من فکر میکنم تفاهم همه ما برای بخش اول فرمایش شما که این جمع تصمیم داره کار و فعالیت خودش رو ادامه بده در اون جهتی که شما فرمایید، این بچه عمومی توافق اینجاست. وارد مسئله نتایج جنگ و چگونی جنگ شدن الان با این وضعی که ما داریم ممکن نیست. این که خواهش من اینه که توافق بکنیم بخش اول فرمایشات شما رو به عنوان مسببه این جمع مورد قبول همه این رو داشته باشیم، از مسائل مربوط به جنگ چگونیش الان خودداری کنیم. سلام عرض میکنم، خسته نباشید. من فقط میخواستم یه تذکر آیین‌نامه‌ای بدم، با اینکه آیین‌نامه‌ای نداریم ولی اسمشو میذارم تذکر آیین‌نامه‌ای. حالا چون در اینجا صحبت شد که میخوایم این رو تبدیل به کنگره و پارلمان و اینا بکنیم و با توجه به تجربه پارلمانی من میخوام بگم که همیشه روش اینه که برای هر چیزی یه موافق حرف میزنه یه مخالف، یا برعکس البته، یه مخالف حرف میزنه یه موافق، 2 بار یا 3 بار این اتفاق رد و بدل میشه و بعد رأی گیری میشه و تموم میشه. من فکر میکنم که اگر ما میخواییم این کار ادامه پیدا بکنه، مسئله جنگ تنها مسئله مورد اختلاف ما نیست. اگر یه عده موافق یه امری هستن و یه عده مخالف یه امری هستن، اگر در یه امری که هر موضوع دیگه‌ای میتونه باشه، اونهایی که مخالف اون امر هستن
بیان بگن که ما مخالفیم، پس اصلا این رو تبدیل به قانون نکنید، به هیچ عنوان این کار پیش نمیره. واقعیتش اینه که یه بخش این که اساساً اپوزیسیون به هیچ جا نرسیده از همین مسائل خیلی ساده است. لذا اگر ما داریم میگیم میخوایم کار دموکراتیک انجام بدیم، بپذیریم که در هر مسئله از جمله مسئله جنگ موافق وجود داره و مخالف وجود داره. من فکر میکنم پیشنهاد آقای زمانی بسیار دموکراتیک بود که هر رأیی که جمع داره ارائه میده اون به عنوان رأی اکثریت میاد، رأی اقلیت هم نادیده گرفته نشده، درش اضافه میشه، گفته میشه که این رأی اقلیت. من این رو میگم اصلا وارد مسئله جنگ نمیشم، به عنوان موافق مخالفم صحبت نکردم، خواستم فقط همین رو بگم که قائل به کار آیین‌نامه‌ای بشیم. بله دوستان، چون یه عده‌ای دارن تشریف میبرن بیرون، من فقط یه نکته‌ای رو میخوام خدمتتون بگم. تعدادی از هموطنان پهلوی طلب ما الان دم در سالن هستن و ممکنه که مسئله پیش بیاد. من خواهش میکنم در زمان بیرون رفتن پلیس دم در هستش، سکیوریتی داره همه سعیش رو میکنه که امنیت به بهترین شکل برقرار بشه. فقط من میخوام که حتما مواظب خودتون باشین، چون قطعا بیرون رفتن شما به طور سالم به عهده ما به عنوان شورای هماهنگی هستش. یک نفری خارج نشید، حتما با سکیوریتی هماهنگ کرده باشید، چون سلامت شما بعد از این همایش قطعا برای ما اولویت یک هست، جدای همه حرفایی که اینجا داریم میزنیم. و خواهش میکنم به این توجه. دوستان، مهمترین رخدادی که در جریانه که آینده کشورمون بهش وصله، ما از کنار این نمیتونیم رد بشیم. من نمیدونم مثلا چه جلوه‌ای خواهد داشت که ما از کنار یک همچین مهمترین واقعه شاید 100 سال اخیر در کشورمون از کنارش همینجوری نمیتونیم رد بشیم. من فکر میکنم پیشنهاد آقای زمانی پیشنهاد معقولیه که از کنارش نمیشه رد شد. همه دنیا نما رو جدی میگیرن، به ما من نمیدونم میخندن، گریه میکنن، نمیدونم چه کار میکنن. از کنار این نمیتونیم رد بشیم. ببخشید، نه اجازه بدید بفرمایید. من دونه دونه نه آره ببخشید. دوستان خواهش میکنم لطفاً نظم رو رعایت بکنید. همین اول کار به هم نریزیم همه چیزه. اجازه، من دونه دونه کسانی که دستشون رو بالا میکنن میگم که بیان اینجا صحبت بکنن. اجازه بدید. بفرمایید بشینید. خواهش میکنم همه بفرمایید بشینید. خواهش میکنم همه بفرمایید بشینید. شما نه آقای شما تشریف بیارید. بفرمایید بشینید لطفاً. مهدی جان سکوت را رعایت بکنید. اسماعیل جان میشینید لطفاً. همه بشینید. نه همه بشینید. به دونه دونه صحبت میکنیم. خواهش میکنم 1 دقیقه یا 1 دقیقه و نیم بفرمایید شروع بکنید صحبت کردن. دست کی بود میکروفون؟ به ایشون بدید میکروفون رو لطفاً. نه بگو بیاره. بیا. ببینید عزیزان، مسئله حق مشارکته. مردم ایران امکان مشارکت در این گفتگو رو ندارن. ما موظف نیستیم از طرف تمام مردم ایران. لطفاً سکوت کنید، من میخوام صحبت بکنم. بعد اگر متوجه نشید معنی نمیده این. میخوایم مشارکت بکنیم. نه اجازه بدید، من توجهم پرت میشه. خواهش میکنم. ببینید مردم ایران 100 میلیون ایرانی وجود داره. اینها امکان مشارکت الان ندارن به دلیل اینکه سد شده رابطه مردم با تصمیم گیری جمعی.
یک نکته اینه، اول توجه بفرمایید ما هیچ کدوممون نماینده تمام مردم ایران نیستیم، هممون با هم احتمالاً نیستیم. نکته اول. نکته دوم اینه که 400 و خورده کیلو اورانیوم 60% غنی شده که باعث میشه میلیون ها نفر رو کشت، در یک وضعیت بسیار خطرناکی اونجا قرار داده. نکته دوم، موشک های اونجا هست که میتونه این پیلود رو ورداره کشورهای همسایه رو، اروپا رو نابود بکنه. نکته سوم، یعنی طرفین این دعوا ایرانی‌ها هستن، جمهوری اسلامی، حکومت اسلامی هست، اسرائیل هست، امریکا هست و جامعه جهانی. وقتی که ما میخوایم در مورد موضوع صحبت بکنیم باید دلیبریت بشه. ما نمیتونیم اینجوری اگریگیتیو تجمیعی یه رأی بگیریم بگیم اکثریت گفتن این کارو بکن یا اون کارو بکن. این بحث رو به جایی که اینجا خاتمه بدیم، امضا بکنیم زیرش، بیاریم در دلیبریشن روی همین پلیسی که شما معرفی کردید. این یه بحث کلانه. اجازه بدید تمام نظرات گرفته بشه، خوشه‌بندی نظرات بشه، نقاط اختلاف رو پیدا بکنیم و بریم حل اختلاف بکنیم در نقاط اختلاف. مسیری که به نظر من میرسه. و بعد میتونیم تو با بعدش رأی‌گیری هم بکنیم. یک نفر اینجا داره، یک نفر داره اینجا می‌نویسه از اسامی کسانی که میخوان صحبت بکنن. ببین، آره ما 2-3 نفر دیگه میتونیم صحبت بکنیم. الان یه دونه مخالف صحبت کردن، یه دونه موافقی که الان هستن کی هستش؟ موافق؟ موافق کی میخواد صحبت بکنه؟ موافقی؟ نه، الان مخالف صحبت کردن. نه موافقی یا مخالفی؟ دوستان خیلی خوب. نه من بسیار خب دوستان، به نظرم بفرمایید. خیلی خوب. دوستان آقای براتی اون پیشنهادی که دادن، به عنوان اینکه اون قسمتی که همه دوستان موافقن رو منتشر میکنیم، قسمت بعدیش که راجع به جنگ هست رو توی همونطوری که دوستمون اشاره کردن در پلیس راجع به صحبت میکنیم. اگر به نتیجه رسیدیم اونو بهش اضافه میکنیم. اگر موافق هستید با این اوکی. خیلی ممنون از اینکه تشریف آوردید. امیدوارم که بتونیم ادامه پیدا بدیم.